ورحمة الله وبركاته. اولا همه شما را به این روز مبارک، روز عبادت، روز راز و نیازی با پروردگار، بهترین روزهای هفته، خوش آمدید میگویم و از خداوند مهربان برای قدمهای شما که از راههای خیلی دور و نزدیک رنجه فرموده به این درگاه عبادت، به این مدرسه محمدی آمده اید و تشریف فرموده اید، اجر جزیل و ثواب بزرگ خواهانم. از خداوند مهربان دعا میکنم که شما را به هر مراد و مقصودی که داشته باشید برساند و هر حاجاتی که داشته باشید خداوندا تو میدانی برآورده گردان و بیمارای عاشقان مدرسه محمدی را، خصوصا بیمارای این محلی ما را خداوندا شفای کامل و عاجل نصیب فرما که همسر رئیس محل ما بیمار بودن، خداوند شفاش دهد و این چنین فرزندای ما را خداوندا از پیروی قرآن و سنت پیغمبر بزرگوار بیرون مگردان و هم و محبت و دوستی و عشق با خدا و رسول خدا و خاندان پاک او و اصحاب بزرگوار او را در دلهای همه ما و شما عاشقان مدرسه محمدی خداوند بیدار دارد، زنده بدارد و مسافرایی که در مسافرت ها هستند و از ما چشمی دعا دارند به امید اجابت از خدای مهربان دعا میکنم ایشان در مسافرت ها سلامت بدارد و زندانیا را از زندان ها خلاص بسازد. خدای تو به این قادری و به فرزندار و فرزند صالح و اهل قرآن نصیب بگردان. خدایا تو هم به این قادری، به هیچ چیز تو را عاجز نمی سازد و آفت و بلا و ناراحتی ها را از خاندان یکایک عاشقان مدرسه محمدی و مردم عزیز جمهوری ایمان خداوندا برداشته بگردان. آمین. در جمعه گذشته که با شما درباره خطبه آخرین که حضرت امام سید الشهدا حسین علیه السلام در کربلا ایراد نموده بودند صحبت داشتم و چگونه ظلم و ستمی که یزید ملعون و اتباع او برای خاندان پیغمبر نمودند خبردار شدیم. امروز میخواهم سرنوشت قاتلان حسینه، سرنوشت سیاه کشندگان اهل بیت با شما بیان کنم که آیا اونها از جزای خداوندی
و تاریخ در این دنیا خلاص شدند، تنج آرام زندگی کردند و به مرگ طبیعی مردند، یا که دعای حضرت امام در شأن ایشان قبول شد و هر یک جزای به آدابی و به احترامی خود دید و خار و ذلیل جان به جبار داد و در آتش سوزانیده شد. بارها از من این سوال می شد سالهای پیش بعد از صحبت عاشورایی حضرت امام، من وعده می کردم انشاءالله می گویم و فرصت نمی یافتم، با همین باز تا سال آینده باقی میمون. الحمدلله که امروز این فرصت برای من دست یافت، این فرصت برای من میسر گشت و با جستجوی از کتاب‌های تاریخ چند نفر از این قاتلان سید الشهدا، سردار انقلابیان عالم، رهبر امر معروف و نهی منکر حضرت امام حسین با شما بعد از جستجو کردن کتابها بیان کنم. البته اونها زیادن که در بعض روایات 20,000 نفر بودن و در بعض روایات 3,000، که در مقابل این 72 نفر با خاندانشان که همگی 110 نفر بودند جنگیدن و این خاندان پاک پیغمبر آغشته خون کردند و سران مبارک ایشان از بدن جدا کردند و حتی زینب سلام الله علیها که خانم بود روی مال سرش کشیده گرفتند، گوشوارایی که ایشان در گوششان داشتن کنده گرفتن، گوشی زیبای زینب خونشار کردند. اینها نتیجه ظلمشان چی شد؟ خوب من این صحبت به خاطر سرزنش او لعنتی ها نمی گویم، اونها در لعنت خدا و پیغمبر گرفتارند. من به خاطر آن می گویم که من بعد ظالم ها از ظلم اندیشه کنند که عاقبت ظلم پشیمانی دارد و حسرت. برای این بیان میکنم و دیگر شما عزیزان می فهمانم که خداوند خون دوستاش بیهوده نمی گذراند، هدر نمی سازد. برای دوستاش اولیاء اللهش خداوند قصاص می گیرد. حضرت امام دعا کرده بودند، شما دا گفته بودند جمعه گذشته که خدایا از این سرزمین کوفه باران رحمت قطع گردان و اینها را به گشنگی سخت مثل گشنگی زمان یوسف مبتلا گردان و بالای اینها یک جوانی از قبیله بنی ثقیف حاکم گردان، مسلط گردان تا اینها را کاسی زهراگین مرگ بچشاند. این دعای بود که حسین رضی الله تعالی عنه در لحظه آخر برای این گروه جنایتکار تاریخ که شاید در تاریخ امت اسلام از این وحشیانه‌تر، از این سیاه‌تر روز نگذشته باشد، حضرت این دعا را براشان نمودند. خوب با اجازه شما عزیزان این صحبت بیان میکنم و از خداوند مهربان زبان گویا و شیوه روان و سخنان پر تأثیری که در قلب شما سرایت کند عطا کردن برای خود
التماس دارم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم يا ولي الإسلام والمسلمين ثبتنا على الإسلام حتى نلقاك. اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين، اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين، اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين في كل أنحاء العالم أجمعين. خدایا فرزندان ما و فرزندان امت اسلام در همه گوشه و کنار جهان از پیروی قرآن و سنت دور مگردان. خدایا از راههای ضلالت و گمراهی که امروز دشمنای خدا و دشمنای اسلام آماده ساختیان و زیبا و زینت دادیان، جوانای ما را از این راهها دور بدار و از رفتن در این راهها نگه دار. خدایا قانون اسلام در روی زمین حاکم گردان و دشمنای اسلام هلاک و زبون گردان، چگونه که دشمنان اهل بیت خدایا هلاک و زبون گردانیدی. آمین یا رب العالمین. حکومت در دست یزید بود. یک روایتی هم هست، اگرچه سند او ضعیف است، پیغمبر خدا پیشتر هم گفته بودند لا یزال امر امتی قائما بالقسط حتی یکون اول من یسلمه رجل من بنی امیه یقال له یزید. رواه ابو یعلا. امتی من برای قرآن و سنت پیش می رود بعد از من، و راهی که من برای ایشان نشان دادم به این راه می روند، راه عدالت، راه قرآن، راه پیغمبر و خاندان پیغمبر. تا وقتی که شخصی از قبیله بنی امیه که نامش یزید است به حکومت می رسد و امت من خلالدار می سازد و پایی ظلم و بیدادی و نافرمانی و عصیان در جامعه پیدا می کند. ببین رسول اکرم اینه پیشتر گفته بودن، این معجزه بود. رسول خدا می دانست که ناراحتی های بالای امتش می آید. یزید وقتی که سال 60
به خلافت رسید، یعنی پادشاه شد. این خلیفه نبود، زیرا در حضور حضرت عمر ابن عبدالعزیز کسی یزید امیر المؤمنین گفت ایشان 20 تازیانه زدن شد. گفتن تو یک خونخواره، تو یک کافر امیر المؤمنین میگویی 20 تازیانه، 20 دره زدن شد. در سیر النبلا هم هست، امام سیوطی هم در تاریخشان آوردگی است. این به سر حکومت آمد، این جاینشین پدرش معاویه گشت. از آن روزی که به سر حکومت آمد، نافرمانی، گناه زیاد شدن گرفت. او خود یک مرد فاسق بود، یک مرد شراب نوش بود، یک مرد زناگار بود. حتی والله اعلم ابو رافع میگوید، میگه اهل مدینه به خاطر آن مقابل او خست که ما ترسیدیم که از آسمان بالای ما سنگ میبارد، به خاطر گناه های زشت و قبیحی که یزید میکرد و در اطرافش این کار رواج میگرفت. نبر ما مجبور شدیم مقابل او خیزیم. یزید 3 سال همگی حکومت کرد، بعضی 2 سال و 8 ماه، بعضی 3 سال و 8 ماه. در سال اول حکومتش خاندان پیغمبر از دم تیغ از دم شمشیر گذرانید. در سال اول حکومتش. در سال دومی حکومتش مدینه منوره را، شهری که رسول بزرگوار در اونجا مدفون هستند، غارت کرد و 1 هفته زیاد مسجد پیغمبر خدا را از نمازخوان خالی کرد. با اسبهای سواره لشکریان خونخوار کافر او در مسجد رسول اکرم در داخل مسجد می گشتند. به روایت صحیح 360 نفر صحابه پیغمبر از دم تیغ گذرانید و در روایت دیگر 1000 نفر است. خلاصه 1 هفته مدینه را برای لشکریانش اجازت غارت داد، تجاوز به ناموس داد. حضرت سعید ابن مسیب رحمت الله علیه میگن من فقط در مسجد رسول اکرم اعتکاف ششته بودن، چگونه از پای اونها داخل مسجد می درآمدند و می برآمدند. سگها در داخل مسجد رسول اکرم شاشه می کردند. که رسول اکرم در حدیث صحیح می فرمایند من اخاف المدینه اخافه الله فعليه لعنت الله والملائکه والناس اجمعین. کسی شهر من مدینه منوره را اهالیش می ترسانه، بالاشان یگان ناراحتی می بیاره، خداوند او را در این دنیا هم می ترسانه در روز قیامت هم. و بر این شخص لعنت خدا باد و لعنت ملائکه ها باد و لعنت تمام انسانیت باد. گفتند بر موافق این حدیث رسول اکرم یزید در لعنت خدا گرفتار است. بنابر من از او طالب علمایی که یا بعضی اهلای علمایی که اعتراض دارم برای من که یزید چو ایشان لعنت میکند، من به ایشان باز خطاب میکنم دادرای عزیز، او کتابایی که شما خوانده من خواندگی هستم و کسانی که یزید اجازت لعنت نمیتیان اونها را هم من میدانم کی هستند و کسانی که لعنت میکنه اونها را من میدانم. اگر شما گمان کنید که ما از نادانی میگوییم شما خطا میکنید. که این در تاریخ به نام جنگ حره مشهور است. من نمیخواهم
او را به تفصیل برای شما بیان کنم تا که نفرت شما باز زایدتر به یزید و خاندان یزید شود. شاید سال میگویم فرصت یابم، شاید انشاءالله این غزوه این جنگ حره را هم که حرم رسول خدا مسجد او پایمال شد با شما به تفصیل بیان میکنم. این سال دویمش بود. سال سومی حکومتش که ثانی بعد 100 بار مرد یزید چیکار کرد؟ بیت الله را با توپ تیرباران کرد. بعد مدینه را که به خاک یکسان کرد، صحابه رسول اکرم کسی زنده نموند، لشکر کشید به مکه مکرمه، حرم خدا را تیرباران کرد، خانه کعبه را پرده هاش سوخت. در همون رابطه خداوند این سگه هلاکش کرد. خوب چگونه هلاک شد؟ در این باب دو روایت است. یزید یکی از قاتلای خاندان رسول اکرم، فرمانده هاش یزید ابن ابی معاویه بود. چگونه هلاک شد؟ خوب بعضی هم میگن به مرگ طبیعی هلاک شد، لیکن از سالی که حضرت امام حسین خاندانش به شهادت رسانید یزید روی خوش ندید. حتی در خاندانش زنهاش حرمتش نمی کردن. از هر جانب مردم برای خونخواهی، برای انتقام گرفتن خون حسین شورش برداشتن گرفتن. در کوفه هم، در بصره هم، در مدینه هم، در مکه هم. خلاصه یگان روز خوش ندید. همیشه غمگین بود. گاه میگوین معرخا افسوس میخورد که من چی و خاندان حسین چی، چوب اونها من کاردار شدم. خلاصه یک روز میگد با دوستاش شکار برآمد. شکار میدونیم بعضی بای بچه ها برای بستی میروند جیب سوار. شکار رفت، میگوید یک آهوی از پیش پیدا شد. به لشکریاش گفت که شما باشید، این آهو رو من خود تنها تعقیب میکنم و شکار میکنم. او قضای الهی بود، او مرگ بود. دور کرد از قفای آهو گرخت. این هم از چه دوانده رفتن گریف، از نظر لشکریاش ناپدید شد. آهو رو گم کرد. خیلی هم هوا گرم بود، تشنه موند. دید که یک اعرابی اشتراش آب داد ایستاد است نزد چاهی. پیش او رفت، گفت اعرابی به من آب بده. او اعرابی خم شد از چاه، یک سطل آب کشید و به او نگاه هم نکردن، تو دستی چپش دراز کرد و آب نوشید. او پادشاه بود، غرور داشت. بعد از نوشیدن و تشنگی شکستن به این اعرابی گفت تو من نشناختی، اگر من میشناختی به من این تو معامله نمی کردی، آداب رعایه می کردی. اعرابی گفت تو کی هستی؟ بگو من یزیدم. وقتی که این سخن اعرابی شنید خون در سرش جوش زد. گفت تو همون یزید پسر معاویه، تو همون یزید کشنده حضرت امام حسین فرزند پیغمبر خدا، همون شمشیر میگه در غلاف کشید گرفت بالای یزید حمله کرد که یزید خوش یک طرف کرد. شمشیر میگه پری روی اسب آمد، اسب پرش خونشار شد، اسب میگه کل خورد گریخت. اسب میگه گریخت دیگر لجام گرفتن تا نیست. همین برد بود از اسب پالیکاب شد، غلطید، سنگاد از لخ کرد. میگه بردش تا لشکریاش آمدن که فقط همین پراکنده پارا چای گوش یافتن خلاص. پالیکاب شد میگه. خوب بعضی مورخا این هم آوردیم. خلاصه خداوند او را در همین دنیا بعد از 2 سال 8 ماه انتقام شهدا را از او گرفت. حضرت امام سیوطی چی میگوید؟ فقتل الحسین و جیع برأسه فی تست حتی وضع بین یدی ابن زیاد لعنه الله و قاتله و یزید معه. این حضرت امام سیوطی را، جلال الدین سیوطی را سخن شد.
وقتی که سر حضرت امام حسین آوردن پیش ابن زیاد لعین، خدا او را لعنت کند، کشندی حضرت امام لعنت کند و یزید که فرمانده شان است او را هم لعنت کند. این امام سیوطی گفته ایستاده است. خلاصه یزید دفتر جناییش در این دنیا بسته شد. جنایتکارا اگر مرن مفتشای ما دلش قطع میکنن که مفتشای الهی هم برای او بالای او کار میکردن. وقتی که این تو هلاک شد، پا در لکاب اسب، سرش در سنگها زده لخلخ شد، مفتشای الهی دیل را پوچاندن. این دنیا را تفتیشش تمام شد، اکنون بررسی او در روز قیامت می شود. اونجا در موند. دویم شخصی که در کشتار بیرحمانی خاندان پیغمبر دست داشت عبیدالله زیاد بود که او فرمانده یزید از جانب یزید در کوفه بود. این لعنتی چی کار کرد؟ حال او چی شد؟ مورخان حکایت میکنن مختار در زندان عبیدالله یزید بود. خداوند برای خاطر انتقام دوستاش سبب را به وجود آورد و مختار از زندان عبیدالله ابن زیاد آزاد شد. در وقتی جنگ کربلا مختار در محبس بود، در زندان همین عبیدالله ابن زیاد بود. وقتی که او آزاد شد، مردم خود برای انتقام خون حسین تیار بودند، همه در گرد مختار جمع شدند. مختار خود از قبیله بنی ثقیف بود. حضرت امام دعا کردند که خدای بالای اینها ده یک جوان از بنی ثقیف مسلط کن که به همین اینها زهر تلخی مرگاوری مرگ بچشاند. حضرت امام تو دعا کردند، شنیدید در جمعه گذشته. ان همین است، مختار ثقیفیش همین بود. از زندان برآمد، مردم در اطرافش جمع شدند، دسته های مسلح تشکیل کرد انقلابچیا. آخر کوفه را به دست در آورد. وقتی که کوفه را با تمام ریانای تابعش به دست گرفت، عبیدالله ابن زیاد و لشکریانش گریختند. فرمان داد که همه عوف است، همه بخشیده شدگی است، همه آزاد است غیر کشندگانی واقعی کربلا. خواه 20,000 خواه 3,000 کسی که باشد. فرمان داد که اینها را کافته یا بیتان. ابراهیم مالک ابن اشتر یکی از کماندیراش بود، میگوید خلاصه با لشکرش عبیدالله ابن زیاد دستگیر کرد. امان عبیدالله خونخوار بیرحمه دستگیرش کرد. همراه او 1000 نفر دیگر هم از قاتلای حضرت امام حسین دستگیر کرد. عبیدالله میگوید دست و پاش بستگی بود، کفتاش قطعی. این خونخوار لعینه شب در بیرون نگاهشان داشت. ابراهیم پسری مالک اشتر، این از خاندان رسول اکرم و محباش بود، دوستاش بود حضرت امام. فردا صبح که دمید اونها را به قتلگاه آورد. میدانی بود، تمام مردم کوفه جمع شدند. اول عبیدالله زیاد آورد، گفت سگی لعنتی، تو به خاندان پیغمبر رحم نکردی، از خدا نترسیدی، از روبرو شدن با پیغمبر روز قیامت اندیشه نکردی، از علی و فاطمه شرم نداشتی. کارد میگه برآورد، فرمان جنگ آتش زنی. ایزم آوردن آتش زدن، جسد سے فرمان داد بالای آتش پرتایی، بالای آتش پرتافتن. ببینید عبیدالله زیاده که با یک غرور
خاندان پیغمبر کشتنش ده فرمان داده بود. مسلم ابن عقیل کشته بود و چندی دیگر رو سوزانده بود. خدا چگونه انتقام گرفت؟ حضرت امام دعا کردن براش. دعای ایمان دعای من تو نبود. او رو جسدش سوزاندن، سرش در آنجا گرفت گذاشت. همراه با او قریب 1000 نفر دیگر از قاتلای حضرت امام ابراهیم مالکش در آنجا سر برید. ولی من یکی از اونها را هم اگر وقت من گنجایش دید میگویم. خلاصه سرش در سر نیزه خلانید به پیش مختار روان کرد. مختار میگه در دارالامارتش ضیافت خوری داشت. ضیافت خوردی ساد که از در یه سوالش در آمد در سر نیزه، سر عبیدالله زیاد. وقتی که این لحظه را دید غذاخوری داشت، شکر پروردگار کرد. 1000 شکر خداوند. گفت که قاتلی فرزند پیغمبر تا سرش پیش من آوردن، زیرا من شنیدم که وقتی که سر حضرت امام حسین و علی اصغر در یک تغاره نزد این سگی لعین در آوردن، او غذاخوری داشت. او غذا خورد ایستاده بود، شراب نوشید، از سر پیغمبر خدا را بچه پیش در آوردن. خدایا 1000 شکرت که امروز من نکشتی، من سر او را در پیش خود در وقت غذاخوری دیدم. از جاش کس میگه با لگتش در رخسارهاش چند تیزد و غلامش گفت که این کفشای من برشو، این پلید شد، در سر این پلید رسید، از سر بشوش او رو با من پوشم. خلاصه دیلای جنایی این سگی لعینم تفتیشش در همینجا تمام شد. مرافعش انشاءالله روز قیامت در پیشگاه خدا هست. آن روز سودیه الله هست. آن روز دعواگر محمد مصطفی است. والا اونجا دعوا با شر شروع می شود. اونجا مرافعه هست. با اینها خلاص نمی شوند. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. خدا ظالم ها را فراموش نمی کند، نمی بخشد. سوم شخصی که در این صحنه تاریخ چهره سیاه دارد عمر سعد بود. عمر سعد پسر حضرت سعد ابن ابی وقاص، صحابه بزرگی رسول بزرگوار، اما محبت دنیا و ثروت و منصب چشم او را کور کرد. او برای خاطر حکومت رای اصفهان خودش به لعنت ابدی در پیشگاه خدا و در بین امت اسلام مبتلا ساخت. عمر سعد بعد از تمام شدن واقعی کربلا روز 11 سرها را میگد بریدن. به هر یک سرداری دسته، به اصطلاح امروز کماندیرا گویم، به هر یک کماندیر یک سری از خاندان پیغمبر دادند تا اینکه او سر نزد عبیدالله یزید ملعون برد و مکافات گیرد، آردن گیرد. عمر سعد به دارالکوفه آمد، دارالاماره کوفه آمد نزد عبیدالله زیاد. روز 11 کربلا بود یا 12 بود. عبیدالله او را قبول کرد. گفت که فرمانی که من به تو داده بودم برای کشتن حسین خاندان او، فرمان خطی من بازگردانته. عبیدالله از عمر سعد گفت که عمر گفت که نه، او فرمان شما داده. گفت در وقتی جنگ از بدنم افتیده است، اون رو گم کردم. که عبیدالله که خیلی بیرحم بود گفت که فرمان برار و الا سرت افتن جدا می شود. ببینید چاکن زیر چاه هست.
آخر عمر ترسید که این هر کار میکند. عبیدالله این از روی انصاف نیست، تو خود من فرمان دادی به کشتن خاندان پیغمبر، اگه امروز میخوای این فرمان از دست من گیری و این جنایت بالای من دبار کنی، آخر او در دست من باشد، من میرم مدینه، پیرمردان و پیرزنان مدینه از اصحاب پیغمبر بر روی من توف میکنن، تو حسین کشتی، آخر او باشد، من نشان میدم که فرمان امیر بود، من فرمان اجرا کردم، این تو از دست من میگیری، من به اونها چی جواب میدم؟ خلاصه عبیدالله زیاد فرمان از دستش گرفت، دشنام زیادش کرد. وقتی که از در قصر برآمد میگوید افسوس میخورد، میگو آه هیچ مسافر در این عالم مثل من فریب نخورده است که با دست خالی شرمندوار نزد خاندان میرون. دیگر نه ولایت ری شد و نه ولایت اصفهان، گوش نشینی اختیار کرد. از خجالتی که داشت بار کوچه می برآمد یا مسجد می رفت، مردم از قفاش لعنتش میکردن آشکارا، کودکا بروش توف میگرم، میده این از کشنده حسین. از خجالت میگه از خانهش بیرون برآمده نمیتانست. خلاصه وقتی که مختار حکومت به دست گرفت پره، یک روز همراه با اهل دربارش نشسته بود، گفت امروز من شخصی را میکشم که امروز من سری کسی را از تن جدا میکنم که همه اهل آسمان و زمین از قتل او، از مرگ او خرسند میشوند. زیراشته گفت. این سخنه کسی از اونجا بودگی شنید، او فهمید که مراد از این عمر سعد است. بنابر پسرش خیلی ود روان کرد، عمر گو یک جا گریزد، یک جا پنهان شود که خیالم کشته می شود. وقتی که او رفت عمر خبر داد، عمر سعد، او پسرش حفص گفتگی بچه کلانی داشت، تو هم در جنگ کربلا در لشکر پدرش بود، جوان مرد شود، جوان مرد شد. نزد مختار آمد برای پیشگیری کردن حادثه، تا اینکه مختار از این راه بگرداند، خواه پول وعده بکند، خواهیگان خوش آمدش میگوید، زارش میکند. وقتی که حفص نزد مختار در آمد، حالا چیزی ناشده، مختار فرماندهی اخرانشین محافظه شد، تلخا شد. کیسان گفتگی شخص بود، آیسته گفت رو عمر سعد در خانهش باشه، سرش بود نزد من بیار. او رفت خانه، نصف روز بود، عمر سعد بالای بسترش خواب بود. از در که در آمد، کیسان دید که خیلی حالت خشم دانست که او برای کشتن من آمده است. خواست از جاش خیلی گریزد یا یراق گیرد که پاش در کرپه پیچید. او خدا را خواست چه بین، در کرپه پاش پیچید، شمشیر خطی سرش برید، خوناش چکیده گرفته آمد نزد مختار. بالای تغاره ده گرفت و پیش مختار در آورد. برای عمر سعد هم دعای حضرت امام حسین رفته بود. ها در لحظه آخر گفته بودیم، حضرت ما براش دعا کردن، گفتن ای عمر، تو ماها که میکشی خاندان من، اما تو بعد از مرگ من، بعد از شهادت من در این دنیا و آخرت تو روی خوش نبینی. لا تفرح بعدی لا فی الدنیا ولا فی الاخره، ذبحك الله على فراشك عاجلا. خدا تو رو در بالای رخت خواب سرت میبرد. و انی ارجو الا تأکل من بر العراق الا یسیرا. من امید دارم از خداوند که تو بعد از شهادت من از این ثروت و بایگری عراق چیزی نصیب نمی کند. این دعای حضرت امام بود. ببینن نه حکومتش دادن، سرش در بالای رخت خوابش برید، آورد پیش مختار.
مختار سری عمر سعد دید، حفص در نزدش نشسته بود. گفت حفص میدانی این سری کیست؟ او سری پدرش بود نمیشناسه. گفت که آره میدانم، اما بعد از او دیگر برای من هم زندگی در این دنیا زیب ندارد. گفت آره میدانم که برای تو زندگی دیگر زیب ندارد، تو قاتل حسینی. فرمان داد سر حفصم برید، سری پسرشم. هر دوش موند. گفت که سر این عمر سعد در مقابل سر حسین، سر حفص در برابر سر علی ابن حسین، علی اکبر در دو پسر حضرت امام حسین کشته بود. لیکن گریه کرد. مختار گریست، اشکی چشمش ریخت. گفت والله اینا که برابر نیستند. اگر من از 4 نفر 3 نفر قریشی ها رو کشم هم، والله یک انگشت حسین ده برابر شد نمیتونم. دلی جناینم چی شد؟ بسته شد. تفتیش او تمام شد. دیله به سود پیشنهاد شد پیشگاه پروردگار در مرافعش. آن روز شروع می شود. والوزن یومئذ الحق. مرافعی سودی در پیشگاه خداست. اعوذ بالله من الشیطان. و نزع الموازین القسط لیوم القیامه فلا تظلم نفس شیئا. چهارم جنایتگاری که در این میدان حضور داشت و چهره سیاه او برای امت اسلام نمایان است، سنان ابن انس بود. سنان گفته که شخص بود از لشکریان عمر سعد. وقتی که حضرت امام افتیدن از بالای اسب، هوششان رفت، تشنگی خونروی زیاد. خولی ابن یزید گفته که شخص آمد خواست سری حضرت امام از بدن جدا کند، اما دلش نشد. یا حیبت حضرت امام، یا ای که خجالت پیغمبر خدا پیش روش آمد، دست لرزه گرفت، به حضرت نزدیک نشد. وقتی که سنان ابن انس این لحظه را دید، گفت خدا دستات شل کند، برای چی سری او رو نمی بری؟ خود فرا آمد و شمشیر در گلوی حضرت زد. در تاریخ سخنی دارد این سگی لعین. سنان ابن انس بود که به گلوی امام شمشیر زد و می گفت سوگند به خدا من سر تو را از بدن جدا میکنم، با این که میدانم تو پسر رسول خدایی. ببین انسان که جاهل شد. من میدانم که تو بچه پیغمبری، تو پسر فاطمه ای، تو بهترین فرزندی روی زمین هستی، اما با وجود من سر تو را میبرم. گفت حضرت امام شمشیر قتی زد سرش، گردن مبارک جدا شد. خب وقتی که در دست ابراهیم مالک ابن اشتر افتید 2 سال بعد، سنان او را چیکار کرد؟ او را بسته آوردن. اول دستاش بند کلته کرد، زنده به زنده دستاش پیوند به پیوند کلته کرد. بعد از آن فرمان داد آتش زدن. آتش که علنگری گرفت، زنده بالای آتش پرتافتوش. گفت این است جزای کسی که به خاندان پیغمبر رحم نکرد. پنجم شخصی که در اون صحنه برای ما سیاه بخت است و ملعون و نفرین شده، شمری ذوالجوشن بود. شمری لعین که این عرب ها شمبر هم میگویند.
سری پیغمبر حضرت امام حسین او با از تن جدا کرده و گرفت برد. وقتی که او هم به دستی مختار افتید، خلاصه عذاب گوش ناشنیده براش مختار داد. بعد از آن زنده به زنده در آتش انداخت و سوزاندش. این هم در بین 2 سال زیاد فاصله نگذشته است. و دیگر کسانی که در این فاجعه شرکت داشتن و دست داشتن، یکی عبدالله ابن اسید بود، یکی مالک ابن بشیر بود، یکی حمد ابن مالک بود، خدا لعنتشان کنه. اینها را وقتی که ابراهیم محاصره شان کرد، در محاصره در آفتاب گرم موندن، التماس نجات کردند. گفتم ما توبه میکنیم، پشیمان ما را عفو کن. که ابراهیم گفت تو به خاندان پیغمبر عفو نکردی و اونها را نجات ندادی، اونها را تشنه هلاکشان کردی، من تو را نجات میتیم. فرمان داد هر سیشه بسته آوردن، دست و پاهاشان کلته کرد، زنده دیگی روغنی کرد، دیگ جوشیدی است از روغنی تسبان داخلی دیگی روغن انداختشان. خلاصه حضرت امام زهری چی میگویند؟ عبارت عربیش تو من ترجمه کردم. کسانی که در قتل حضرت حسین شرکت داشتند همه در دنیا هلاک شدند و حتی یکی از اونها هم برای آخرت باقی نموند. همون چند نفره بودند، خواه 20,000 بودند، خواه کمتر و خواه زایدتر، یگان کس زنده نموند. در همین دنیا خداوند در حق اونها نفرین و دعای بدی حضرت امام اجابت کرد. یک به یک کشته شدند، سوزانده شدند. به یاد میارسد شخصی را حضرت امام که بسیار تشنه موندن، نام رو نمیدانم، خولی بود یا چیزی بود، به یادم نامشان در گور قاتلا را. حضرت علی اصغر در آغوش گرفتن، لب آب رفتن، شاید کمی آب براش گیرم بیارم. در لب آب بود، حضرت علی اصغر دست چانده، بدبخت با نیزه از دور چین کرد، زد گلوی حضرت علی اصغر چاک کرد. حضرت تشنه خستن و به او خطاب کردن، ای فلانی، گفتن خداوند تو را در این دنیا تشنه میراند. بیماری میگه استسقا مبتلا شد، همون میدان جنگ حال تمام نشده، جگرش سوختن گرفت، همین قدر آب می نوشید تسبیح بدنش پس نمیشد، تسبیحش تمام نمیشد، تشنگیش نمیشکست. آخر از بسیاری نوشیدن آب میگه معدش کفید، سگ باری مرد. و حتی یکی از اونها هم برای آخرت باقی نماند. برخی به قتل رسیدند، چهره های بعضی سیاه شد و در مدت کوتاه سلطنت از دست اونها گرفته شد. خلاصه بعد از 2 سال و 8 ماه حکومت از دست اونها رفت. این یزید هلاک شد، بجاش پسر شد معاویه گفتگی. اما او خیلی جوان صالح بود، همگی 40 روز خلافت کرد، اما در این 40 روز بالای منبرم نبرآمد، بالای تخت پدرش هم نشست. گفت این تخت، این منصب نه جای من است، نه جای پدر من یزید است، نه جای بابای من معاویه است. والله گفت من از این پادشاهی اینها حلاوتش لذت نبردم و نمیخواهم در معصیت و گناهش پیشگاه خدا و پیغمبر جواب دیم، قبول ندارم بمینه. خلاصه قاتلای اینها یک به یک همه کشته شدند، همه زنده به زنده سوزانده شدند. یکی از قاتلاش به یادم میاد، مختار میگه فیرات کرد، او
چگونه در اول گفتم روی مال حضرت زینب از سرش کشیده گرفته بود، چادرش و گوشواراش کشیده بود. گوشای حضرت زینب مادر ما سلام الله علیها خونشار شده بودن. مختار پرسیدش ای فلانی، گفت نامش دگور، نامش هم در تاریخ هست، فراموش خاطر شدن. وقتی که تو گوشوارای حضرت زینب از گوشش کنده گرفتی، زینب به تو چی گفت؟ راست چگو گفت؟ او جای مرگ از جای دیگه دروغ گفتن و این کار کردن نبود. گفت که وقتی که گوشوارا شکندم و گوشای مبارک خون شد، سر مبارک عریان شد، زینب به من گفت که خدا دست و پاهات کلته کند که تو در حرم پیغمبر دست دراز کردی. مختار میگه به دیدهاش ریخت، دست دراز کرد، دست کلته کرد، پاهاش کلته کرد، بعد از آن فرمان داد در آتش سوزانش گفت. خلاصه بعد از این حالت عبرتناک، یعنی حالت ظالمه و قاتله را که شنیدیم که از گفتن اینها در وقت خواندن تاریخ آدم ناراحت می شود. البته در اسلام مسله جایز نیست. پیغمبر بزرگوار ما مسله را این دست و پا را بریدن و چشم کافتنش اجازت دادگی نیستند. لیکن انسان خیلی حالت غضبش خودش از دست میتید آخر. وقتی که اونا درباره خاندان پیغمبر که رحم نکردند، این پیغمبری رحمت، بنابر همین خداوند هم درباره اونها دیگر رحم نکرد. خداوند مقلب القلوب بود، میتونست دل مختار و ابراهیم در رحم و شفقت اندازد، اینها را نکشد، لیکن خدا خودش این از اینها انتقام گرفت. بنابر این آیه مبارکه برای ما خود گواه است. کذالک العذاب ولعذاب الاخرة اکبر لو كانوا یعلمون. خدا چی میگه؟ کذالک العذاب، ای ظالم، ای خونخوار، ای بیرحم، این است عذاب من برای تو در این دنیا، برای یزید و عبیدالله زیاد و برای عمر سعد و برای مانند اونها، برای این حاکم های ظالم در هر عصر و زمان. خدا میگه کذالک العذاب. تاریخ تلویزیون رو شما تماشا کرده باشه، بوسنی هرزگوین پرزیدنتاش چی شد حالشان، نمیخوام که اون طرف رو، خودتان عقل دارید. خدا میگه کذالک العذاب، این چنین است عذاب که در این دنیا دیده، سوختن، پاره پاره شدن، سوزانده شدن، در روغن داغ کرده شدن. ولعذاب الاخرة اکبر، عذاب آخرت و دهشتناکتر است. خدا میگه عذاب من برای اینها در آخرت با سخت‌تر است. این عذاب با برآمدن جان از بدن تمام میشود، اما عذاب دهشتناکی من برای اینها در آخرت همیشگی است. قرآن چی میگوید؟ ان الذين كفروا، خدا کسانی که کافر شدن یا ظالم شدن، خونی به غیر حق ریختن، کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها لیذوقوا العذاب. ما اونها را در دوزخ میسوزانیم، بدنشان که سوخته تمام شد باز بدنی نو پیدا میکنیم، با میسوزانیم، پوست همیشه عوض شده میستد تا عذاب ما را همیشه چشیدن. دیگر اونجا مردن نیست. اینجا عمر سعد با سوختنی در آتش تمام شد، با سرش بریدن، اما عذاب خدا دهشتناکتر است. ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، تا که عذاب چشیدن گیرن. اینها را چی وادار کرد به مقابل خاندان پیغمبر؟ این ظلم برای خاطر منصب، برای خاطر ثروت، برای خاطر بایگری، اینها را خدا کور کرد. بنابر همین حرم پیغمبر خدا را، حرمت پیغمبر خدا را، حرمت خدا را پایمال کردند. قرآن بنابر به همینها و مانند اینها تا روز قیامت اشاره دارد. ان الذين ارتدوا على ادبارهم
من بعد ما تبین لهم الهدى الشیطان سول لهم و املا لهم. کسانی که اینها همش بسیار صحابه پیغمبر دیده بودند، تابعین بودند، کسانی که مرتد شدند، از راه خدا و پیغمبر دور شدند، به خاطر دنیا و منصب دنیا پشت به قرآن و سنت کردند. بعد از آن که حقیقت برای اینها روشن بود، بعد از آن که اینها می‌دانستند که حسین پسر فاطمه است، فاطمه پسر محمد است صلی الله علیه و سلم، اینها را چی؟ شیطان فریبشان داد، دنیا فریبشان داد. به همین خوشانه از رحمت خدا بی‌نصیب کردند و به لعنت خدا گرفتار کردند. یا الله، وقتی که سرای اینها را نزد محمد ابن حنفیه مدینه روان کرد مختار، سری عبیدالله زیاد و عمر سعد و سنان و چند نفری از اینها را حضرت محمد ابن حنفیه نزد حضرت زین العابدین روان کرد. ایشان در خانه‌شان شده بودند، علی ابن حسین، اما یگانه شاهد زنده که در او فاجعه زنده موند، به خاطر کسلیه که داشت، به خاطر سپری که حضرت زینب سلام الله علیها برای ایشان شده بود، همون که زنده بود، پیش حضرت زین العابدین در آوردن. حضرت زین العابدین نشسته بودند که سری عبیدالله زیاد در آوردن پیشش. حضرت خیستن و زمین و سجده شکر کردن، گفتن وقتی که سری پدر من حسین نزد عبیدالله ابن زیاد آوردن، ما از عراق یک جایی، او میگه تماشا داشت غذا میخورد. الحمدلله من همونجا دعا کردم خدایا من نمیران تا یک بار این حالت برای عبیدالله زیاد ببینم. الحمدلله الان سری زیاد ابن زیاد در پیش خود میبینم، گویم با شکری خدا رو بجا آورد. خلاصه مولانا محمد شفیع عثمانی حادثه های کربلا گفته که تاریخی دارد. بعد از بیان این تاریخ نتایج و عبرت ها گفتگی سخنشان به پایان میرسانند که سخن ایشان برای من خیلی خوش آمده بود. من بعینه او رو برای شما عزیزان نقل میکنم و با این صحبت من به پایان میرسانم. وقتی ما هم بود شد ایستاده است. خوانندگان محترم، این سخن مولانا محمد شفیع است. از واقعی تفصیلی شهادت امام با خبر شدند، طوفان ظلم و ستم را دیدند. این ظلم و ستم چون طوفان است، یک می جوشد بعد از آن چی نابود شده می رود. از حکومت ظالمان و غافلان از خدا با خبر شدند. حکومت یزید که ظالم هم بود، غافلی از خدا بود. بینندگان، این تماشا بینان این صحنه در سال اول، در ماه اول، در روز اول که شهدا هم به سر بریده شدن و یزید غلبه کرده خرسند شد، احساس نمودند که ظلم و ستم و فسق و فجور کامیاب است، این همیشه غلبه میکند. اما چون چشمه ها باز شدند، یعنی که حقیقت بعد از تأمل، بعد از گذشت 1 سال و 2 سال معلوم شد که این همه غلبی و ظالم ها، فاسق ها موقتی بوده است، مثل یک طلسم چشمندی بوده است که به چشم زدنی تمام شد و بینندگان دیدند که در ظلم و ستم کامیابی نیست. یعنی کسی ظالم است و ستمگار، او هیچگاه موفقیت نمی یابد، او هیچگاه حکومتش استوار نمیمونه. ببین شما حکومت کمونیستی را، حکومت شوروی را که 100 میلیون آدم کشتند، آخر 70 سال استادگری کرد از صحنه تاریخ گم شده برفتن.
ظلم و ستم کامیاب نیست. ظالم بیشتر از مظلوم بر جان خود ظلم میکنند. ظالم ها از مظلوم ها دیده زائدتر به جانشان ظلم میکنند. ظالم در همین دنیا هم به قدر ظلمش عذابش میچشد مثل مظلوم، با آخرت عذاب زیاد براش آماده است. کذالک العذاب ولعذاب الاخرة اکبر لو كانوا یعلمون. اما مظلوم چی؟ همون وقتی که جانش از بدنش برآمد، خاصرش بریدن، همون لحظه او دردش تمام می شود، سوزشش تمام می شود، در آغوش حورهای بیشتی در راحت است. حضرت امام حسین خاندانش، سعدی بزرگوار هوایی میگه پنداشت ستمگر که ستم بر ما کرد، پنداشت ستمگر که ستم بر ما کرد، بر گردن او بماند و از ما بگذشت. این ظالما، این دوبین که با دستا، این دستیوید میموندگی ها خیال میکنن که ما فایده کردیم. پنداشت ستمگر ظالم بیرحم، ستم بر ما کرد بیچاره را، بر گردن او بماند و بر ما بگذشت. خوب یا میمونیم در حال خلاص میشویم یا آزاد میشیم خلاص اما گردن او در جزای او میموند. آیه که در اول صحبت خواندم ولا تحسبن الله غافلا عما یعمل الظالمون، خدا هیچگاه از رفتار ظالم ها بیخبر نیست. او هیچگاه ظالم ها را نمی بخشد. پروردگار حدیث قدسی دارد و عزتی و جلالی یا مظلوم لانصرنک ولو بعد حین. حسین مظلوم بود، خدا برای وی سوگند خورده بود که ای حسین، ای پسری پیغمبر، ای حبیبی خدا را بچهش، قسم به عزت و جلالم من به فریادتون میرسم، این یزید و یزیدی‌ها را هلاک میکنم. خدا گفته بود. مظلومینه که ظالمان جهان میخواستند آنها را فنا کنند، در حقیقت تا امروز زنده اند و تا قیامت زنده خواهند بود. یزید خلفای بنی امیه که 90 سال بعد وی باز مروان و دیگرها خدازاده حکومت کردند، میخواستند نام حسین از صحنه تاریخ دور کنند، اما خودشان از صحنه تاریخ دور شدند، خودشان فراموش شدند. اما ذکر حسین و شهدای کربلا در تمام خاندان چی هر سال تکرار می شود. مردم براشان اشک می ریزند، مردم برای اونها می روند، جان عزیز خود در راه اعلای کلمت الله به شهادت می دهند. ببینید این سال چی با شکوه چی در ایران و در ترکیه و در بنگلادش و در هندوستان و پاکستان و در لبنان میلیون ها آدما روز ظهر عاشورا پیشین در کوچه ها خواندند، یادآوری از حسین کردند. اما یزید کسی نامش میگیرند. همین شما کسانی در اینجا جمعه نماز جمعه خونید 10,000 نفر 20,000 نفر هستی، از یزید چیزی میدانی؟ اما حسین همه میدانند، همه دوستش میدارند، همه براش عشق میریزند. و امروز منزل به منزل ذکر خیر اونها میشود. و این آیه قرآنی که ان العاقبة للمتقین در حقیقت به شکل محسوس بر ایشان ظاهر شدند. خلاصه حضرت امام حسین جام شهادت نوشیدند و به مقام عالی به پروردگار خود رسیدند که اونها زنده هستند. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل احیاء عند ربهم یرزقون. حسین برای خاطر گرفتن حکومت نبرآمده بود، برای گرفتن جاه و منصب قیام نکرده بود. به خاطر چی قیام کرد؟ به خاطر امر معروف، به خاطر نهی منکر. یزید که از حد گذرانید
بنابر حضرت برای خاطری که امتی باباش از این بدبخت و از حکومت فاسد و فاسق او خلاص کند، برای خاطر امر معروف آمده بود. نباشه 70 کس به مقابل 30,000 جنگ میکند. وقتی که مجبوری به بیعتش کردن، حضرت به شمشیر به دست برد. همونطور بار اول تیر نکشاد، از جانب خاندان رسول اکرم تیر نکشادند. بار اول تیر عمر سعد کشاد به سوی لشکر حضرت امام حسین. خدا رحمت کنه. علامه اقبال لاهوری میگوید بحر حق در خاک و خون گردیده است. بحر حق در خاک و خون گردیده است، پس بنای لا اله گردیده است. مدعای سلطنت بودی اگر، با چنین سامان نمی کردی سفر. خلاصه خداوند جزای ظالما و قاتلای واقعی کربلا را در همین دنیا داد و باز عذاب سخت برای اونها در پیشگاه خداست. خدا رحمت کنه حضرت امام حسن بصری را. وقتی که این حادثه ها را میشنید، حضرت آنچنان خجالت میشدند، فرمودند اگر از خاندان من، از اولاد من کسی در بین قاتلای حسین می بود، ترجمهش گفتم برای شما، روز قیامت خداوند بین جنت و دوزخ من اختیار میداد که جنت میری یا دوزخ، من دوزخ اختیار میکردم رفتنش به خاطر حیا و شرم پیغمبر خدا که چشم من بروش نغلطد. ببینه لو كان لي مدخل في العصبة مع قتلة الحسين وخيرت بين الجنة والنار لاخترت دخول النار حياء من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وای به حال اینها که فقط چطور کنن. این بود صحبت امروزه ما و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. خداوند رحمت برای خاندان پیغمبر و دوستان پیغمبر و عاشقان اهل بیت همیشه نازل گردان و لعنت خدای بر ظالمان و دشمنان اهل بیت پروردگار سرازیر گردان. آمین یا رب العالمین. الحمد لله الذي قصم بالموت رقاب الجبابرة وكسر به ظهور الأكاسرة وقصر به آمال القياصرة الذين لم تزل قلوبهم عن ذكر الموت نافرة حتى جاءهم الموت فأرداهم في الحافرة حتى فأرداهم في الحافرة فنقلوا من القصور إلى القبور ومن ضياء النهود إلى ظلمة النحود ومن ملاعبة الجواري
والديدان. فسبحان من انفرد بالقهر والاستعلاء واستأثر نفسه باستحقاق البقاء، وأذل أصناف الخلق بما كتب عليهم من الفناء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والأتقياء، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين الأتقياء، وعلى الإمامين الهمامين هما سيدا شبان أهل الجنة في الجنة، أبو محمد الحسن وأبو عبد الله الحسين. أيها الناس، اعلموا أن الدنيا دار ليس لها مدار، ومحل ليس لها قرار. فبادروا بالتوبة والاستغفار، واشتغلوا بالطاعات والأذكار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولكم ما في القرآن، ونفعنا وإياكم بما فيه البيان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين.
اللهم اخذل من خذل الدين، اللهم اخذل من خذل الدين، اللهم اخذل من خذل الدين. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم وندرأ بك في نحورهم. آمين يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقیموا الصلاة. آماده به نماز شوید عاشقان مدرسه محمدی. صفحاتان راست کنید، جایهای خالی را پر کنید، کتفاتان را به یکدیگر چسبانید، پاهاتان را نزدیک کنید. از همه شما نمازگزاران مدرسه محمدی خواهش میکنم که وقتی که خطبه شروع شد خواندن نماز خواه سنت است و خواه تحیه مسجد و خواه نفل حرام است. بنابراین شما دیر که آمده شین خطبه رو گوش اندازه، بعد از انجام خطبه شما میتونید سنتاتان به حضور خواه در اینجا خواه در خانه تان خوانید. پروردگارا در این روز مبارک هر گناهی که از ما سرزده باشد آمرزیده بگردان. خدایا هر غم و دردی که بالای ما و این عاشقان مدرسه محمدی آمده باشد این غمها را برطرف گردان. خدایا هر کدام از اینها قرضدار باشند قرضدارشان ادا فرما. خداوندا بیمارای اینها و کسانی که التماس برای بیمارهای خود کردند، چی پدر و چی برادر، خدایا بیمارهاشان شفای کامل عنایت فرما. خدایا گذشتگان همه ما و این عاشقان مدرسه محمدی را که در عالم قبر خوابند غریق رحمت نما. آمین. ماه محرم چگونه ماه است و برای چی محرم نامیده شد؟ پیش از آن که به این صحبت شروع کنم، اول همه شما عاشقان مدرسه محمدی و دوستداران اهل بیت رسالت نبوت و تمام مردم عزیز عالم اسلام و خصوصا برادران عزیز جمهوری اسلامی ایران به این شهادت جانسوز و جانگداز سید الشهدا و سالار میدان شهادت حضرت امام حسین تسلیت عرض می نمایم. خداوندا همه ما و شما را در این مصیبت جانسوز صبر جمیل و ثواب بزرگ نصیب فرماید. خداوندا چگونه شهادت امام را سبب بیدار شدن مستضعفین عالم در آن زمان گردانیدی، این ماه محرم هم خدایا سبب بیداری امت اسلام و خصوصا جوانان اسلام بگردان. آمین. محرم ماه اول سال شماری قمری است که امسال 1432 شد و روز سه‌شنبه گذشته شروع شده بود. این ماه به خاطر آن محرم نامیده شد که در زمان جاهلیت هم مشرکان عرب و مردم آن زمان او را حرمت می کردند. در آن خونریزی و غارت کردن و به احترامی در حق کسی را روا نمی دانستند. به خاطر این ماه محرم الحرام می گویند که قرآن هم به او گواه است. سال 61 هجری دوم ماه محرم بود و الله اعلم روز پنجشنبه نور چشم فاطمه و علی گل خوشبوی گلستان باغ محمدی حسین ابن علی علیهم الصلاة والسلام
به کربلا وارد شد و از آن روز کربلا نامش در تاریخ و از آن روز محرم در بین مردم جهان مقام مخصوص یافت. کربلا که در نزدیکی های کوفه واقع است، زمین ریگزار بود و در آنجا روز 10 ماه محرم، روز جمعه بعد از ظهر، حضرت امام با یارانش و خاندان پاک پیغمبر جام شهادت نوشیدند. به یادم می آید سخن را که حضرت امام رضا علیه السلام فرموده بودند که ماه محرم در زمان جاهلیت حرمت داشت. ماه محرم در بین مشرک ها و انسان های پیش از اسلامی احترام خاصه داشت، اما در این ماه خون ما خاندان نبوت حلال دانسته شد. عزیزان من توجه کنه، حضرت امام چی میگویند؟ محرمه که مردم زمان جاهلیت احترام خاصش میکردن، از جانب امت بابام خلیفه های روسیاهی بنی امیه خون ما خاندان نبوت حلال گشت. مال و ثروت خاندان ما غارت شد. دختران و نبیرگان پیغمبر بزرگوار اسیر دشمنان خدا گشتند. با کشته شدن سید الشهدا حسین علیه السلام در آن روز چشم ما خاندان نبوت و دوستداران آن را دردمند و خونبار اشک و جویبار اشک باران کردند. این سخنان بود حضرت امام رضا علیه السلام با اشک دیده می گفتند. این محرم همون ماه است. در این محرم، در این ماهی که حرمت داشت، این یزیدیان با کی دست ظلم و تجاوز دراز کردند؟ با خاندان پاک پیغمبر، با نور چشم فاطمه علی، به زینب و گلسم، به سکینه، به علی اصغر و اکبر، به ابوالفضل عباس، حتی در این ماه او بی رحمه ها بعد از جدا کردن سر مبارک ایشان جسدهای خود مجروح شده و خود ضرب شمشیر و نیزه زده را باز به اسبها لگدمال کردند. در این ماه محرم چهره خود در تاریخ تا روز قیامت سیاه کردند این یزیدیان، لعنت خدا بر ایشان باد. حالا که خاندان پیغمبر دوست داشتنش از واجبات ایمان بود. خداوند در قرآن به پیغمبر مهربانش میگوید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، قل لا اسألكم علیه اجرا الا المودة فی القربى.
پیغمبری عزیزی من به این مردم بگو، به این بندگان من بگو، به این حکومتداران بگو، من در عوض این رنج و مشقتی رسالت و نبوت که فقط به خاطر هدایت شما کشیدم، فقط به خاطر خداشناسی شما کشیدم، فقط به خاطر سعادت شما کشیدم، چیزی از مال دنیا طلب ندارم، فقط اینقدر که خاندان من دوست دارید، خاندان من رعایت کنید. این است آن چیزی که من از شما میخواهم. حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند و من یقترف حسنة نزد له فیها حسنا. دوام آیت دا خدا میگوید مراد از اقتراف حسنه این دوست داشتن اهل بیت است. کسی اهل بیت نبوت دوست می‌دارد، خدا میگه پاداش اونها را من چند برابر براشان میدهم. در این ماه خاندان این پیغمبر مهربان که از پدر و مادر هم مهربانتر بود به احترام شدن. عزیزان من، وقتی که یکی از خاندان ما، فرزند ما تحقیر شود، ما چقدر درد میکشیم، ما چقدر ناراحت میشویم. مگر پیغمبر بزرگوار وقتی که دید حسین زیبای او سرش از تن جدا شد درد نکشید؟ فغان نکرد؟ وقتی که دید علی اصغر او با این شیرخارگی از گلوش نیزه میگذارد خونش میپاشد درد نکرد؟ و یادم میرسد غزوه بدر، در آن غزوه عباس که از جانب مشرکا آمده بود اسیر افتید، دستاش بسته بود، پاهاش. از نالش عباس در آن شب پیغمبر بزرگوار تا روز خوابشان نبرد. برای عمهشان عباس که دستش در بند بسته بود، مگر برای حسین نازنینش اشک نریخت؟ مگر برای حسین دلش درد نکرد؟ در محرم این بود به احترامی که این یزیدیان لعین و ملعون علیهم لعنت الله الی یوم القیامه برای خاندان پیغمبر کردند. حالا رسول بزرگوار میفرمایند من آذانی فی عترتی فقد عاذ الله. کسی که خاندان من آزار میتیه من آزار داده است، کسی من آزار میتیه خدا را آزار داده است. انشاءالله که جمعه آینده من برای شما یزید و عبیدالله ملعون زیاد و عمر سعد برای شما میگویم اونا کی بودند و آخر جزای اعمالشان چگونه دیدند. من برای شما اون انشاءالله جمعه آینده بیان میکنم. الان عزیزان من به خاطر اشک ریختن، به خاطر دل ما و شما ملایم شدن، صحنه را از حیات سید الشهدا حضرت امام که پیش از کشته شدنشان شاید لحظه ساعت پیش رخ داده بود بیان میکنم. بعد از آن یک مرثیه که حضرت مولوی جنون علیه الرحمه برای ایشان با سوز و گداز نوشتن در آخر میخوانم و بعد از آن دعا میکنم. درباره فضیلت اهل بیت و دوستی با ایشان با شما سالهای پیش صحبت زیادی داشتم. انشاءالله امید دارم که همه شما در یاد دارید و این شور و گدازی که و این شوقی که شما امروز
از راههای دور اینجا آمدید، سبب شنیدن او صحبتهای پیشین است. با اجازه شما من صحبت حضرت امام علیه السلام که به خاطر پند دادن این بدبختها که شاید از این کار دست کشند حضرت بیان کردند میخوانم. در دو جانب لشکر صف کشید. حضرت امام لشکریانش که 45 نفر سواره داشت و 100 نفر پیاده، چگونه حضرت امام جعفر صادق علیه السلام می‌فرمایند همراه با زنهاشان یک جانب صف کشیدن. عمر سعد لعین با یارانش که زیاده از 3000 بودند، از این هم زائدتر مؤرخان میگویند بودند، جانب دیگر لشکر کشیدند. روز جمعه بود. حضرت بعد از شستشوی بدن مبارک که خودشان برای ملاقات با پروردگار و جد بزرگوارشان تازه کردن و خوشبو کردن، سواری اسب شدن، برآمدن به میدان. برای یزیدیان لعین صحبتی کردن. بسم الله الرحمن الرحیم. فركب الحسين فرسه فاستنصتهم فأنصتوا فحمد الله وأثنى عليه وذكره بما هو أهله وصلى على محمد وعلى الملائكة والأنبياء والرسل ثم قال. حضرت سوارشون اسب رفتن نزدیک به اونها گفتن شما یک دم خاموش باشید، یک دم ساکت باشید، من به شما آخرین بار دعوت حق رسانم. اونها سکوت کردن، خاموش ایستادن. در روبروی اونها جاینشین پیغمبر حسین علیه السلام بود. حضرت امام با زبان براء و لهجه شیوای خود پروردگار حمد و ثنا گفت با او کلماتی که خیلی مفتون کننده بود. خدای خود وصف کرد. بعد از حمد و ثنای پروردگار جد بزرگوار خدا و پیغمبران دیگر ملائکه ها را صفت کرد. ثانی با گفت تبا لکم ایها الجماعه و ترحم. مرگ بر شما ای مردم، احین استخرجتمونا والهین استصرختمونا والهین فاصرخناکم موجفین. آیا بیاد نداره وقتی که شما ناچار موندید ما را خاندان نبوت به یاردم خود دعوت کردید، در وقتی که فریاد رسی کردید ما شتابان به فریاد شما رسیدیم، شما خود هم ما را دعوت نکرده بودید؟ سللتم علینا سیفا لنا فی ایمانکم. شما به ما عهد و پیمان داده بودید که ما با شمشیرهای خود شما را و خاندان شما را محافظت میکنیم. امروز این شمشیرها را به مقابل من و خاندان من از غلاف برکشیدید. کجا شد عهد شما؟ کجا شد وعده شما؟ وحششتم علينا نارا اقتدحناها على عدونا و عدوكم. این آتش جنگی که باید به مقابل دشمنان ما و خود شما افروخته میشد، امروز این آتش برای سوزاندن خیمه های پیغمبر، برای سوزاندن جسدهای ما در دادید.
فاصبحتم علبا لاعدائكم على اولیائكم. امروز شما ای نامردها، ای ناکسها، در اطراف دشمنان خدا و پیغمبر جمع شدید و به مقابل دوستان خدا شمشیر میکشید. بغیر عدل افشوه فیکم ولا عمل اصبح لكم فیهم. حالا که این خائنها، این یزید و عمر و سعدها به شما یگان عدالت را برقرار نکردند، برای شما یگان وعده آزادی ندادند، شما باشید از قفای اینها رفته ایستادید و به مقابل پیغمبر و خاندان پیغمبر شمشیر کشیدید. اهؤلاء تعضدون و عنا تتخاذلون. شما امروز یزید و عبیدالله زیاد و عمر سعد و اینها را یاری میکنید، اینها را پشتیبانی میکنید، از ما خاندان پیغمبر رو میگردانید، در این بیابان ما را تنها میگذارید. اجل والله غدر فيكم قديم وشجت إليه أصولكم وتأزرت عليه فروعكم. آره حضرت امام چی گفتن؟ آره گفتن این جای تعجبش نبود، زیرا که این خیانت کردن، این عهد شکنی از شما مردم کوفه این عادت قدیمه بود. باباهای شما و پدران شما بود که به پدر من علی خیانت کردند، به برادر من حسین مجتبی خیانت کردند، شما همونها را فرزندش هسته. این جای تعجبش نبود. فکنتم اخبث ثمر شجی للناظر و اکلة للغاصب. شما مردم کوفه این یراق به دستان عمر سعد همون میوه پلید و خبیث هستید که برای باغبان خود گلوگیر هستید و برای غاصبان و دشمنان خدا لقمه گوارا شدید. بابای من شما را تربیت کرد، نجات داد از گمراهی و کفر، امروز برای وی لقمه گلوگیرید، خاندان او را کشتنی هستید، برای دشمنان خدا یاردمچی لقمه گوارا شدید. حضرت امام سخنرانش بین خدا رحمت چند کنه چی فصاحت دارن. بعدا لكم و سحقا. خدا شما را از رحمتش دور کند، خدا شما را هلاک کند. و این دعا را کی کرد؟ این دعا را نور چشم پیغمبر حسین کرد ایستاده است. این دعای من تو نیست، این دعای حسین مظلوم است. که خداوند میگه و عزتی و جلالی لانصرنک ولو بعد حین. ای مظلوم، ای حسین، من تو را یاری میکنم اگرچه بعد از چند وقت هم باشد. دعای حسین به هدف اجابت رسید. جمعه آینده بشنوه، بیایید ببینه حال این عمر سعد چی شد، حال این عبیدالله لعین چی شد، حال یزید ملعون چی شد. جمعه آینده از شما انشاءالله خواهش میکنم بشنوید دعای حضرت امام رو ببینه چی اجابت شد. الا فإن الدعي ابن الدعي قد ركز بين اثنتين. ای مردم شما به هوش بیایید، به خود بیایید. این زنازاده، پسر زنازاده عبیدالله زیاد از زنا شدگی بود، او حرامی بود. این حرامی به اصطلاح تاجیکی گویم که از زنای حرام به دنیا آمدگی بود. امروز حکومت بالای شما دارد، من بین دو کار قرار داده است. السله
و الذله. یا باید من جام شهادت نوشم و تسلیم نشوم و مقام عالی شهادت دریاب کنم، یا به اینها تسلیم شوم و بیعت یزید ملعون در راضی شوم و ذلت و خواری را به خود قبول کنم. بین این دو کار من قرار داده است. اما حضرت امام پسر علی بود، حضرت امام نور چشم محمد بود. هذا ریحانتای من الدنیا. حضرت امام گفته بود رسول خدا براش که حسین منی و انا من حسین. چگونه بابای او هرگز ذلت قبول نداشت، پدر او علی ذلت قبول نداشت. حضرت چی گفتن؟ هیهات من الذله. نه هرگز ما خاندان نبوت تسلیم شوی را قبول نداریم. هرگز ما خاندان نبوت به این یزید ملعون بیعت نمی کنیم. هرگز ما به دست خود خلافت او را امضا نمی کنیم که مردم او امت بابای من گمراه کند، فاسق کند. حضرت عزیزان من برای خاطر حکومتگیری نآمده بود. حضرت به خاطر جمع کردن مال و رسیدن به قدرت نبرآمده بود. حضرت خوشم میگه انما خرجت لطلب الاصلاح لامت جدی. من برای آن برآمدم که این یزید و معاویه از راه بابای من بیرون شدن، عهد شکنی کردند. خصوصا یزید فسق آشکارا کرد، شراب نوشی آشکارا شد، زنا آشکارا شد. امت بابای من در مرحله سقوط اخلاقی بود. من برای نجات اینها آمدم. ما خرجت بطرا ولا شرها ولا مفسدا ولا ظالما انما خرجت لطلب الاصلاح لامت جدی. بنابراین من اینده تسلیم نمیشم. گفتم عمر سعد بدان من تسلیم نمیشم. الا و انی زاحف بهذه الاسره مع قلة العدد و خذلان الناصر. آگاه باشید ای مردم خونخوار، ای مردم غدار، ای عمر سعد دوزخی، من با این اولاد خود، خاندان خود، اگرچه خیلی کمند، با این همسران و دختران خود که یاران با وفای منند و همچنین لشکری با وفا برای منند، اگرچه کمم باشد به مقابل شما جنگ میکنم و از این راه نمیگردم. ثم قال اما والله لا تلبسون بعدها الا كريس ما يركب الفرس حتى تدور بكم دور الرحى. به مردم خطاب کرد، به عمر سعد، به شمر لعین، به سنان و دیگران خطاب کرد. قسم به خدا شما بعد از آن که من و خاندان من به شهادت میرسانید در این دنیا اونقدر زندگی طولانی نمی کنید. زندگی شما، همه شما و حکومتداری شما به اندازی یک سواری اسب میگذرد، بعد از او شما هلاک بشوید. یعنی شما او دور عمر نمی بینید. شما بعد از کشته شدین من مثل آسیابی که دور کرده میستد دیگر سرسان و سرگردان بشوید. شما روی خوش نمی بینید، شما خرسندی را نمی بینید. حضرت امام گفتن
حضرت دست دعا برداشتن، گفتن اللهم احبس عنهم قطر السماء وابعث عليهم سنين كسني يوسف وسلط عليهم غلام سقيف فيصومهم كأسا مصبرة فإنهم كذبونا وخذلونا وأنت ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. حضرت دست مبارک برداشتن، پروردگارا گفتن اینها به خاندان پیغمبری تو رحم ندارن، اینها به این همسران و به دختران من که ضعیفن و مظلوم رحم ندارن، اینها قصدی کشتن ما دارن. پروردگارا باران رحمت از بالای سرزمین ها اینها بردار. خدایا قحطی بالای اینها ده بیار، مثل قحطی که در زمان یوسف آوردی. خدایا تو قادری، بالای اینها ده یک جوان مرد از قبیله ثقیف مسلط کن، جوان مرد از قبیله ثقیف بالای اینها ده حکومت غالب ساز که اینها را تلخی مرگ چشاند. این غلام ثقیف کیست؟ انشاءالله جمعه آینده با شما میگویم. خدایا فانهم کذبونا و خذلوا، آخر اینها ما خاندان نبوت تکذیب کردند، اینها ما را در این بیابان تنها و بیکس گذاشتند. خدایا ما غیر از تو دیگر پشتبان نداریم. خدایا تو هستی پروردگاری ما، فقط به تو توکل داریم و بازگشتی همه ما به سوی توست. حضرت دعا کردن. از اسب بگر عقیب گشتن. حالا حضرت ناگشته بودن عقیب. تیربرانی دشمن آغاز شد. عزیزا در کتاب ها روایه میکنن، نورالابصار دم هست، حضرت در دوام صحبت به خاطری شاید که از جنگ و خونریزی اینها دست کشند، چند جملات دیگری هم گفته بودند، ایشان این هم میگویم. گفتند فضیقوا علی الحسین حتی نال منه العطش و من اصحابه فقام على قائم سيفه ونادى باعلى صوته انشدكم الله هل تعرفونني. یک مقداری از لشکریانشان کشته شد. تشنگی خاندان ایشان سخت فرا گرفته بود. بازم میگم اول کسی که در این صحنه تیر انداخت حضرت امام نبود، لشکریان امام نبود، امام عهد شکن نبود، امام خونریز نبود، عمر سعد بود. سگی لعین نیزه تیر در کمان خود انداخت، به لشکریانش گفت اشهدو لی عند الامیر، خدا امیرتم هلاک کنه، خودم هلاک کنه، از رحمتش بے نصیب کنه. شما شاهد باشید نزد عبیدالله زیاد که ان اول من رمى الى الحسین، اول کسی که به سوی حسین تیر کشاد این منم. استگی لعین این برای خودش افتخار دانست. چندی از یاران حسین کشته شدند. یا الله، انشاءالله سال آینده اگر زنده باشم و صحت، چند نفر از یاران حسین جانبازیش در این محفل عاشورایی با شما میگویم. حضرت خودشان با چند نفر از فرزنداشان تنها موندن. تشنگی ایشان عذاب میداد.
یا الله. علی اکبر آمده بود بعد از جنگی سختی خونین نزد حضرت امام آمد، گفت بابا جان آنقدر از تشنگی عذاب میکشم دیگر قوتی شمشیر زدن ندارم، یک قطره آب داری که دهن بتر کنم؟ حضرت امام گفتن جان من آب ندارم، جان من اندک را صبر کن، جام شهادت می نوشی از شراب کوثر در نزد جد بزرگوارت می نوشی را. آب نبود. این سگان لعین دریای فرات که سگها و خوگها می نوشیدند برای خاندان پیغمبر، حتی برای کودکان خرسال شرمک من کرده بودند. حضرت طاقت نکردند، خوشان شمشیر گرفتم، باز لحظه گفتم باز استید خون خارها یکدم که دیگم باز استید. گفتن هل تعرفوننی، قسم به خدا شما را قسم میتیم شما من نمیشناسید من کی هستم. قالوا اللهم نعم انت ابن رسول الله صلی الله علیه و سلم. در جواب چی گفتن؟ آره قسم به خدا میدانیم تو پسری پیغمبری خدایی، تو نور چشم محمد مصطفی، ما تو رو میدانیم. قال انشدكم هل تعلمون ان جدی رسول الله، قسم به خدا شما را سوگند میتیم شما میدانی که بابای من پیغمبر خدا صاحب قرآن است؟ قالوا اللهم نعم، آره میدانیم، آره میدانیم پیغمبر خدا بابای توست. قال انشدكم الله هل تعلمون ان ابي علي بن ابي طالب، شما را به خدا قسم میتیم، به خدا سوگند میدیم که میدانی که پدری من علی بود، اول کسی که اسلام پذیرفت، شخصی که هرگز پیشانی او بت را سجده نکرد، میدانی؟ آره میدانیم، میدانیم تو پسری علی هستی. انشدكم الله هل تعلمون ان امي فاطمه الزهراء بنت محمد صلی الله علیه و آله و سلم. آخر شما را به خدا سوگند میتیم میدانی که مادر من فاطمه است، فاطمه زهرا، میدانی؟ فاطمه که پیغمبر دربارش گفته بود الفاطمه بضعه منی، فاطمه پاره از بدن من است. فاطمه که پیغمبر براش گفته بود ان فاطمه احسنت نفسها فحرمها و ذریتها علی النار، فاطمه خودشه از پاکیزه نگاه داشت، خداوند او را و خاندان او را اولاد او را از دوزخ نگاه داشتگی. میدانی من بچه کی هستم؟ بچه فاطمه. قال انشدكم الله هل تعلمون ان جدتي خديجة بنت خويلد اول نساء هذه الامه، قسم شما را به خدا میتیم میدانی که مامای من کیست؟ خدیجه، اولین زنی که اسلام قبول کرد، اولین زنی که جان و مال خود برای خدا و پیغمبر داد، میدانی کی است؟ قال انشدكم الله هل تعلمون ان حمزه سید الشهداء ام ابي، میدانی که حمزه سید الشهداء امکی من است، امکی پدری من است، میدانی؟ خلاصه حضرت همشه بیان کردن. شان آخر بچه گفتم فلما تستحلون دمی، چه خونی من شما حلال میدانید؟ من مال کدام شما را غارت نکردم، من یگان کسی از خویشاوندان شما را نکشتم که در قصاص من نکشه، چه شما خونی من ریختنش حلال میدانه؟ چه شما قوه های مسلح خود به مقابل من جمع کردید؟ یا الله، این سخنانی که دل انسان چاک میکند، دل انسان پاره میکند، اما خدا که اونها را کوردیل کرده بود،
از این سخنانی که سنگ آب می شود، حضرت امام می گفتند اونها هیچ دیگرگونه نشدند. و ابی الزائد عن الحوض غدا يزود عنه رجالا كما يزاد البعير الصادر على الماء ولواء الحمد في يد ابي يوم القيامه. ای مردم بدانید که روز قیامت پدر بزرگوار من در لب حوض کوثر بعضی از بندگانی خدا را مثل شما از آب کوثر محروم می سازد، شما را از آب کوثر آب نوشیدن من میکند، به خاطر این بیادابی که شما کرد ایستادید. قالوا قد علمنا ذلك كله ونحن غير تاركك حتى تذوق الموت عطشا. گفتند ای حسین ما همین خوب میدانیم، ما میدانیم تو کی هستی، پدری تو کی است، بابای تو کیست، میدانیم، اما ما بدان که تو را هیچگاه اجازت نمیدهیم که از اینجا سلامت بازگردی. ما تو را و خاندان تو را تشنه به شهادت میرسانیم. آره خداوند این تو بنده های سنگدل و بدبخت دارد. قرآن درباره اینها میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ذلك بانهم اتبعوا ما اسخط الله وكرهوا رضوانه فاحبط اعمالهم. این یزیدی ها، این لشکریان عمر سعد به خاطر چی به این راه رفتن؟ به خاطر چی اینقدر سنگدل شدند؟ زیرا آنها پیروی از آن حکم کردند که خلاف حکم خدا بود، حکم یزید. پیروی از آن حاکم کردند که دشمن خدا بود، قانون خدا را ویران کرده بود. اینها نمیخواستند حکومت خدا را جاری شدن شد، حکومت قرآن جاری شدن شد. بنابر همین فاحبط اعمالهم، خدا اونها را همیشه عملهای صالحی که پیشتر کرده بودند برباد داد. فعندها ضرب الحسين يده الى لحيته وجعل يقول. حضرت دیدن که اونا دیگر از این جنایت خود باز ایستادن نیستند، دست مبارک برشان بردن و لباشان که خوش شده بود، خاک شده بود، از بی‌آبی دهان مبارکشان، زبان مبارکشان خاک شده بود. حضرت گفتند اشتد غضب الله علی اليهود اذ جعلوا له ولدا، اشتد غضب الله علی النصارى اذ جعلوا له ثالث ثلاثه، اشتد غضب الله علی المجوس اذ عبدوا الشمس والقمر، اشتد غضب الله على قوم اتفقت كلمتهم على قتل ابن بنت نبيهم. اما والله لا اجيبهم الى شيء مما يريدون حتى القى الله وانا مخضب بتمي. حضرت گفتند خداوند غضب کرد قوم یهودا به خاطر آنکه عزیر بچه خدا گفتند. خداوند غضب کرد، غضبش سخت شد بالای مسیحیات به خاطر آنکه خدا را سیته گفتند. خداوند اهل مجوس غضب کرد، غضبش سخت کرد به خاطر آنکه آفتاب و مهتاب معبود گرفتند. و این چنین خشم خدا و غضب خدا سخت هست و سخت می شود برای قومی که اونها متحد شدند، متفق شدند برای کشته شدنی نبی پیغمبرشان. ببینید اینا همش غضب خدا ده گرفتار شده هستند. غضب الله علیهم و لعنهم. حضرت بچه گفتم قسم به خدا من دیگر هیچ تکلیفی اونها را قبول نمی کنم، حتی این که با این لبهای خشک
با این دهان قاق شده به آب به پروردگار خود ملاقات میکنم در حالی که آغشته خون باشم. اینا رو من دیگه قبول ندارم. حضرت در آمدن میدان جنگ، بعد از کشتن چند نفر از او خونخوارها جام شهادت نوشیدن که سالهای پیش به تفصیل در این باب که گفته بودم، دیگر زبان هم نمیگردد که اون منظره دلخراش بیان کنم و دیگر دل هم طاقتی برداشت شنیدن این سخن ندارد. خلاص حضرت سید الشهدا جام شهادت نوشیدند و به پروردگار خود ملاقات کردند. انا لله و انا الیه راجعون. حضرت مولوی پیر ما یک مرثیه دارد برای حضرت امام حسین که اون که سختی ایشانند و خاندان پیغمبرند، با آب دیده با خون دل این مرثیه را نوشته هستند. حضرت می فرمایند حسینی تشنه لب می گفت کوثر را نمی بینم. حسینی تشنه لب می گفت کوثر را نمی بینم. عجب شور و عجب غوغاست محشر را نمی بینم. عجب شور و عجب غوغاست محشر را نمی بینم. که محتاجم به دشت کربلا بر قطره آب. که محتاجم به دشت کربلا بر قطره آب. دهن خوش از حرارت شد لبی تر را نمی بینم. دهن خشک از حرارت شد لبی تر را نمی بینم. که تنهایم چو شعری تشنه و دشمن هزارانان. حضرت شعر بودن، اما شعرم در بین بسیاری وقتی که قضای خدا به او بود چی هم بکرد. که تنهایم چو شعری تشنه و دشمن هزارانان. گجا شد در زمان اصحاب و لشکر را نمی بینم. کجا شد در زمان اصحاب و لشکر را نمی بینم. کجای جد اعلایم لبانم بوسه می کردی. کجای جد اعلایم لبانم بوسه می کردی. چه روز است ای خداوندا پیامبر را نمی بینم. چه روز است لبهایی که رسول اکرم بوسه می کردن شد. یزید لعین با چوبشه که در دست داشت او سگ آغشته خون بود می شکید و می آزار می داد. کجای جد اعلایم لبانم بوسه می کردی. چه روز است ای خداوندا پیامبر را نمی بینم. کجایی ای پدر دستم بگیری بستی مظلومم. کجایی ای پدر دستم بگیری بستی مظلومم. نشان ذوالفقار و قتل حیدر را نمی بینم. یا الله. حضرت امام حسین می فرمایند
من عبرت فينا عبرة وقطرت فينا قطرة بوأه الله عز وجل الجنة. رواه احمد. کسی به خاطر ما خاندان نبوت یک قطره اشک میریزد، خداوند او را در سرای جنت جای میدهد. خدایا اینا برای پیغمبرت میگیرند، خدایا اینا برای خاندان پیغمبرت میگیرند. از این وعده حضرت امام با نصیبشان گردان. کجایی پدر دستم بگیری بس که مظلومم، کجایی پدر دستم بگیری بس که مظلومم، نشان ذوالفقار و قتل حیدر را نمی بینم. کشیده تیغ بر قتلم ز هر جانب ستمگاران، کشیده تیغ بر قتلم ز هر جانب ستمگاران. شود حامی در اینجا یک دلاور را نمی بینم، شود حامی در اینجا یک دلاور را نمی بینم. بروی سینم بنشست شمری لعنتی آخیر، بروی سینم بنشست شمری لعنتی آخیر، به حلقی تشنم جز نیش خنجر را نمی بینم. این سگ لعین، این دشمن خدا برای چی بالای سینی حسین برآمد؟ برای آن برآمد که لیقطع غصنا من شجرة النبوة ولیسکل الفاطمة الزهراء باعز ابنائها. او سگ به خاطر آن برآمد که این نوده زیبای درخت محمدی را کلت کند و فاطمه زیبا را سینه‌ش چاک کند، جگرش پنخون کند، فرزند نور چشم او را سر برد. برای آن برآمد. بروی سینم بنشست شبری لعنتی آخیر، به حلقی تشنم جز نیش خنجر را نمی بینم. جنونی خاک بر سر ماتمی و گیر آن خورشید. یا الله، خورشید فرو رفت. یا الله، وقتی که حضرت امام سرش بردن آنچنان تاریک شد که ستاره ها حتی نمایان گشتند. جنونی خاک بر سر ماتمی او گیر آن خورشید، که شد خرقاب خون رخسار احمر را نمی بینم، که شد غرقاب خون رخسار احمر را نمی بینم. این رخسارهای زیبای حسین آغوشته خاک خون. یا الله، کاش که به این هم اکتفا میکردن. سر نازنین حسین باز گرفتن و در سر نیزه راست کردن. یا الله، خاندان او را، همسرا و دخترای او را سر لچ روی برهنه، پای برهنه، دست پا زنجیر بند کردند، به سوی دارالخلافه بردن. یا الله،
یا الله خداوندا این ظالما را و مانند اونها ظالما را در هر عصر و زمان از رحمتت به نصیب گردان. خدایا اونها را چون یزید و عبیدالله ابن زیاد کی شرمنده و خارشان کردی خار و زبونشان گردان. خدایا خونی شهدا را که سبب بیداری امت اسلام در روی زمین گشتند امروز هم سبب بیداری ما جوانان امت اسلام گردان. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. برای پیغمبر بزرگوار و خاندان او یک جای صلوات میفرستیم و بعد از آن انشاءالله دعا می‌کنیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. پروردگارا پیغمبر بزرگوارت فرموده است که وقتی آب دیده ها جاری شد، وقتی که دلها ملایم شدند دعا اجابت می شود. خداوند عاجزانه دعا میکنم اسلام عزیز و قانون قرآن در تمام عالم حاکم گردان و مخلصان اسلام همیشه غالب و فیروز گردان و دشمنان اسلام هلاک و زبون گردان. خدایا به حرمت اسماء حسنات بیمارای امت اسلام و خصوصا بیماران عاشقان مدرسه محمدی را شفای کامل نصیب گردان. پروردگارا به فرزندای ما را فرزند صالح اهل قرآن دوستدار اهل بیت نصیب گردان. خداوندا زندانیای ما را از زندانها خلاص گردان و قرضدارهای ما را از قرض رها گردان و مسافرای ما را در تمام گوش و کنار خواه برای طلب علم خواه برای طلب رزق خدایا سلامتشان بدار. پروردگارا اختلاف و ناآرامی را در تمام دنیای اسلام و خصوصا در این جمهوری ما برطرف گردان. وحدت و الفت و دوستی بین امت اسلام و رهبران اونها خدایا پیدا گردان. آمین یا رب العالمین. عزیزان من انشاءالله جمعه آینده برای شما چگونه در اول گفتم و بارها هم شما از من التماس کرده بودید سالهای پیشین که حضرت ایشان بار حمله گفته که این یزید و یزیدیان و این عمر سعد و شیمرها چی جزای دیدن. انشاءالله این هفته برای شما چند نفری از آنها را سرگذشتی شومشانه بیان میکنم. این هم باشد به خاطر عبرتی آیندگان حاکمان. خداوند همین شما را سلامت دارد و نماز جمعه را خوانید بعد از آن از قفای کار و بار خود شوید. الحمد لله الحمد لله الحمد لله خالق اللوح والقلم ذي الجود والكرم والغناء والبقاء والقدم والعظمة والكبرياء والحكم الذي شرفنا بالشهر المحرم وما أدراك ما شهر المحرم شهر المصيبة والماتم شهر تعزية أولاد آدم شهر المصيبة والماتم شهر تعزية سيد أولاد آدم وأشهد أن لا إله إلا الله المكرم الأكرم وأشهد أن سيدنا
صاحب التاج والبراق والعلم صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والكرم وعلى الإمامين الهمامين الشمسين القمرين والنورين النيرين عين النور ونور حدقة سيد الثقلين سيدا شبان أهل الجنة في الجنة أبو محمد الحسن وأبو عبد الله الحسين أيها الناس الدنيا دار ليس لها مدار ومحل ليس لها قرار فبادروا بالتوبة والاستغفار واشتغلوا بالطاعات والأذكار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار صدق الله العظيم بارك الله لنا ولكم ما في القرآن ونفعنا وإياكم بما فيه البيان إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم يا جبار يا ذا البطش الشديد دمر على أعداء دينك
وشتت شملهم وفارق جماعاتهم. اللهم من أراد أن يخذل الإسلام والمسلمين فاخذلهم. اللهم دمرهم كما دمرت عادا وثمود. اللهم دمرهم كما دمرت عادا وثمود. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم وندرأ بك في نحورهم. آمین آمین یا رب العالمین. خدای این بندگانی تو میبینم صحن مسجد مالامال از آدم هاست، از جوان هاست. خدای اینها به خاطر ادای عبادت و به خاطر شنیدن سرگذشتی سید الشهدا حبیب دلها حسین علیه السلام آمدند و در بالای زمین سرد خنک نشستن رو به سوی تو. خدای اینها رو عمر دراز نصیب فرما. خدایا رزقاشان فراخ کن. خدایا هر مقصودی که داشته باشن به مقصودشان رسان. خداوند از شفاعت پیغمبر و خاندان پیغمبر همه ما و این عاشقان خاندان نبوت و این عاشقان مدرسه محمدی را با نصیب گردان. آمین یا رب العالمین. عزیزان من آماده به نماز شوه. انشاءالله نماز میخوانیم. خواهش این صحبت هم به خاطر آن کردم که در بعض جایها طالب علمهای خداوند علمشان عطا کند و باز فهم و فراست و عقل و آداب هم خدا نصیبشان کند. این موضوع در بین مردم بیان دارند که هیچ ضرورت برای فهمیدن مردم در این موضوع نیست، زیرا این از جمله احکام های نیست که در درون قبر یا در روز قیامت خداوند از ما پرسد که آیا میدانستی پدر و مادر پیغمبر اهل ایمان بودن یا اهل کفر، بهشتی بودن یا دوزخی. از این ما رو سوال نمی کنند، نه در قبر نه در روز قیامت. بنابر دانستن مردم و در این باره تشویش شدن مردم حاجتی هم نداشت. خوب اکنون که بعضی جوانها شاید از روی بی عقلیشان است، شاید از روی بی آدابیشان است، شاید که خودشان از همه داناتر و عالمتر میگیرند، حقیقت مردم فهمد گفته به خاطر این بحث در بین مردم پهن کردیم. ما هم استاد داشتیم، خدا رحمت کنه، حاج داملای هندوستانی که خیلی همه شما اون کسی شاید نامش شنیده، اگر چی ندیده باشیدم، خیلی جامع العلوم بودن، حتی جامع الفضائل بودن، خیلی کتاببینی زیاد داشتن. وقتی که در این موضوع ما فقه اکبر و ابوالمنتهی علی قاری خواندیم پیش ایشان، همین عبارت فقه اکبر هم آمده بود. حضرت برای ما یک طرز فهماندن که هیچ خیل دو دلگی در بی آدابی در سبب نمیشه. حتی بعد از درس باز تاکید کردن که این بحث مردم نیست، بنابر همین در بین مردم این نگویتان. خوبه که امروز که این آشکار شده است، فقط برای خاطر طالب علما من این صحبت میکنم. همون طالب علمهایی که میخواهند فیض گیرند، میخواهند عبرت گیرند، میخواهند نصیحت قبول کنند، برای اونهاست. لیکن کدامش که جاهل است و متعصب، او خودش از همه داناتر میگیرد، ما به او کاری نداریم، او اختیار به دست خودش است. با اجازه شما عزیزان و توفیق پروردگار، این بحثی که خیلی برای من هم ناگوار بود، نمیخواستم در این موضوع صحبت کنم، لیکن مجبور شدم بیان نمایم. خداوندا برای من فهماندن این موضوع بیان او را آسان بگردان. الحمد لله رب العالمین، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين.
اللهم يا ولي الإسلام والمسلمين ثبتنا على الإسلام حتى نلقاك. پروردگارا تو صاحب اسلام و پشتبان مسلمان ها هستی و ما را بر این اسلام عزیز تا لحظه آخر استوار بدار. خدایا این اسلام عزیزه در روی زمین غالب بگردان و قانون قرآن را در تمام عالم حاکم بفرما. خداوندا بندگان موحد و مخلص تو را که برای رواج اسلام و برای فهم کردن اسلام کوشش دارند و همت خود دریغ نمی دارند، خدایا اینها را در همه میدان در همه جبهه سربلند بدار و بالای دشمنانشان فیروز و غالب بگردان. آمین. خداوندا در این دنیا محبت پیغمبر و خاندان او را و اصحاب بزرگوار او را در دلهای ما جای بده و پیروی کردن از سنت او را برامون خداوندا نصیب گردان تا لحظه آخر. و در روز قیامت در زیر لوای حبیب خودت خدایا ما را جای بده و از دست مبارک ایشان جام شراب نوشیدن را نصیب گردان که تا در آمدن بهش تشنه نمانیم. آمین یا رب العالمین. خوب کردین شد آوردن گریه شد. پیغمبر بزرگوار صلوات ربی و سلامه علیه از پدر و مادر به نام عبدالله و آمینه به دنیا آمدند. عبدالله که خود پسر عبدالمطلب بود و خیلی هم جوان خوش اخلاق و با آداب و خوش سیما چگونه مورخا بیان میکنند و از فرزندای دوست داشته عبدالمطلب بود و آمینه هم یکی از خانم‌های خیلی زیبای شهر مکه و از عائله ثروتمند و با نفوذ و با آبرو بود. قضای الهی به این رفته بود که عبدالله با آمینه ازدواج کنند با رضاگی دو جانب پدر و مادرها. آن وقت عبدالله 18 ساله بود، آمینه 15 بود، بعضی روایات میگن بعضی 17 بود. بعد از این ازدواج اندک زمان نگذشت که آمینه حامل دار شد و اون نور زیبایی که جبهه عبدالله را روشنایی میداد، آن نوری که عبدالله را محبوب پدر و مادر و انسانها کرده بود، در رحم آمینه قرار گرفت. خلاصه در حالت 2 ماهگی پیدایش جنین رسول اکرم در رحم مادر عبدالله وفات کرد. پیغمبر بزرگوار از مادر یتیم به دنیا آمدند و مهربانی و شفقت و دلسوزی پدر ندیدند. وقتی که 5 ساله بودند مادر عزیزشان آمینه هم وفات کرد. این پدر و مادر پیغمبر بزرگوار
پیش از آن که محمد پیغمبر شود و لیوای لا اله الا الله بلند بردارد از عالم رفتند. یعنی پیغمبری فرزند عزیزشان دریاب نکردند. خب وقتی که اونها پیغمبری رسول بزرگوار دریاب نکردند، اینها مشرک مردند یا اهل ایمان؟ سوال این است. اینها از اهل فترت بودند، این زمانی به پیغمبری، یا اینکه با اینها در تکلیف پیغمبری حضرت ابراهیم علیه السلام جاری بود؟ این بین علما اختلاف است. کسانی که میگویند اینها اهل فترت هستند مثل حضرت امام غزالی، خب از علمای امروز علامه وهبی زحیلی در تفسیر المنیر و احمد ساوی در تفسیر احمد ساوی شرح جلالین، خب دیگر ابن همام، کمال الدین ابن همام و اینچنین صاحب فقه المذاهب الاربعه علامه عبدالرحمن جزایری و شماری دیگه زیادی از علما به این هستند که اینها اهل فترتند. اهل فترت یعنی زمانی به پیغمبری در گذشتگی هستند. خوب وقتی که زمانی به پیغمبری در گذشته باشند، اینها نجات یافتگی هستند از عذاب خدا، یا اینکه مثل کافرها و مشرکها عذاب کرده می شوند؟ در همین باره که این صحبت علمی است، من بنابر همین از روی نوشته های خود با شما عزیزان صحبت میکنم. صاحب تفسیر المنیر علامه زحیلی که این کس هم فقیه هستند، هم مفسر و هم محدث هستند، میگویند قوله تعالی و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. خداوند در این آیه مبارکه از سوره اسراء صراحتا اعلام می‌دارد که ما هیچ کس از بندگان خدا عذاب نمی کنیم، یعنی عذاب آخرت دوزخ، تا براش ترساننده نفرستیم. یعنی اول ما برای او پیغمبر میفرستیم و پیغمبر اونها را به سوی خدا دعوت میکند و حرام و حلال و احکام دین براشان میگوید. وقتی که اینها قبول نکردن دعوت پیغمبر، این صورت خدا میگه حجت ما بالای اونها کامل میشود، ما اونها را عذاب میکنیم. این آیت از سوره اسراء است، والله آیه 15 باشد. تفسیر این آیه مبارکه زحیلی چی میگوید؟ تدل الآیه على ان اهل الفتره الذين لم تصلهم رسالة وماتوا ولم تبلغهم الدعوة وهم أهل الجاهلية وأمثالهم في الجزر النائية الذين لم يسمعوا بالإسلام في زماننا هم ناجون من أهل الجنة. این آیات دلالت میکنه بر این که کسانی که در وقت نبودن پیغمبر زندگانی کرده، مثلا از زمان حضرت عیسی تا رسول اکرم 600 سال گذشته بود زائدتر، در جزیره عرب پیغمبر نآمده بود. او حضرت عیسی پیغمبر بود خاص برای بنی اسرائیل، پیغمبری او عمومی، پیغمبرش برای جزیره عرب یا برای تمام بشریت نبود. پیغمبری که رسالتش عمومی بشری است، این فقط پیغمبر بزرگوار ما محمد ابن عبدالله است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انا ارسلناک کافة للناس بشیرا و نذیرا. حضرت عیسی او پیغمبر برای بنی اسرائیل بود، مثل موسی بارین.
بنابر این جزیره عرب بودگی، عرب ها باقی مانده های همون دین حضرت ابراهیم علیه السلام پیروی میکردن. بنابر اینها 600 سال بود، زایدتر از زمان ابراهیم تا زمان خشن قریب 4000 سال یا کمتر، زایدتر والله اعلم، اینا از پیغمبر جدا بودن. بنابر دعوتی پیغمبر به اینها نرسیده بود. یا من امروز هم در جزیره های دنیا، جزیره های اوکیان آرام، جزیره های استرالیا، جزیره هایی که مثلا افریقا، در قبیله های هستند که حتی اونها از این دنیا خبر ندارن چی است. شما اگر رفتو تاریخ ها رو بینید، فیلم ها رو تماشا کنید، حتی دنیا رو امروز چگونه پیشرفت هم نمیدانند. اونها از کجا دعوت پیغمبر رسید؟ اونها از کجا یگان عالم رفت و دعوتشان کرد؟ اینها وقتی که به همین حالت میمورند، علامه زحیلی میگه همه اینها نجات یافته هستند و از اهل جنتند، به همین آیه مبارکه. زیرا اونها در پیغمبر نامده است. مثلا در جزیره زندگی میکردی که آدم پیغمبر نرفته است، او را به وحدانیت خدا کسی دعوت نکرده است، حرام و حلال دین کسی براش بیان نکرده است. و وقتی که وای وفات کند، پیش که خدا رود، خدا او را چی گفت عذاب میکند؟ خداوند در قرآن میگه پیغمبر برای عامه میفرستم که لعل یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل، مردم پیشگاه خدا ده پگه حجت آورده نتانن که خدایا ما نفهمیدیم، ندانستیم که تو بودی، تو حکم شریعت داشتی، قانون ما ندانستیم. خدا میگه ان همین دعوا رو مردم نکنن، من پیغمبرام فرستادم مردم فهمانن. خب اون جزیره هایی که آدم نمیرسه در اونجا کسی دعوت نرم، اونها پگه حجت میبیارن. بنابر اونها اهلی فطرت از اونها نجات یافتگی هستند. بنابر همین پدر و مادر رسول اکرم هم از همین طایفه اهل فطرت هم میگن. عبدالرحمن جزایری علامه صاحب فقه المذاهب الاربعه و مثلهم اولاد المشرکین والکفار الذین ماتوا وهم صغار قبل التکلیف. مانند این من کودکایی که از کافران میمرن، 1 سال 2 سال و 5 سال و 6 ساله، و یا هم اهل جنت هستند. یا اینکه وکذا المجنون والاصم والشیخ الحریم، من دیوانه ها، کسانی که دیوانه است هیچ عقل ندارن، اونا رو خدا عذاب نمیکنه. برای چه عذابشون میکرده است؟ یا مثلا یک آدم است که کری مادرزاد است، مثل من نواباد ما یا خیر الله مرید داریم، و مادرزاد کر است، نه گبز نمیشنه، خدا برای چه وی عذاب میکرده است؟ وی نشنید از پیغمبر وجود شه، وی نشنید از احکام حرام و حلال نمیتواند شنیده، چون خدا پگه وی عذاب میکنه؟ بنابر اینها را در اهل فطرت می‌دارند. بنابر اینها از جمله نجات یافتگی ها از عذاب دوزخ هستند. خوب در این باب من سوره طه را کدام سال تفسیرش هم کرده بود، اونجا مفسرها باز قول دیگری هم دارند که اونجا خدا امتحانشان میکند. گفتم اما الناس بعد البعثه فهم كما ابان الغزالی رحمه الله اصناف ثلاثه. مردم بعد پیغمبر آمدن، بعد رسول اکرم رسالتشان دعوت کردن، مردم به جهان اکنون به 3 گروه تقسیم میشوند. عزیزان من، امام غزالی میگوید یکم من لم تبلغهم دعوته ولم يسمعوا به. انسان هایی است که دعوت پیغمبر به اونها نرسیده است و یگان عالم و داعی هم رفته اونها را خبردار نکرده است، مثل در جزیره های افریقا، مثل در جزیره های امریکای جنوبی، مثل در استرالیا. یگان داعی نرفته است، یگان عالم نرفته است اونها را فهماند. نافهمیده هم تو مردن گذشته رفتن زندگی عادی کردن. اینها حضرت امام غزالی میگه فهؤلاء فی الجنه، اینها اهل فطرتند، اینها بهشتی هستند. زیرا خدا اینها را عذاب نمیکند، برای که اینها خبر ندارن از اسلام، اینها خبر ندارن از پیغمبر، اینها خدا خبر نه از حرام و حلال دین و تکلیفات شرعی. دوم من بلغتهم دعوته و معجزاته ولم یؤمنوا به. انا دوم گروه مردم کسانی است که دعوت پیغمبر به اونها رسید، مثل ابو لهب، ابو جهل، مثل من کافرای امروز که تمام رسانه های خبری دنیا الحمدلله امروز دعوت اسلام به گوش مردم رسانده ایستاده است.
خواه در اروپا است، خواه در امریکا است، خواه در تاجیکستان و ازبکستان است، علماها صحبت دارند، علماها هم را بیان کرد استادیان. یعنی اینها کلکفار فی زماننا قبول نکردن خوشان، علماها را دیوانه و پیغمبر همچون یک آدم بیقدر دانسته، مثل در ناحیه رودکی شد. اینها کافر هستند. فهؤلاء فی النار، اینا کافرن، خواه تاجیکن، خواه عربن، خواه امریکایی، اینا کافر هستند. اینا را خدا پگه در دوزخ می سوزند. به خاطر چی؟ به خاطری که اینها تبلیغ شنیدند، اینها دعوت شنیدند، اینها بیان حرام و حلال شنیدند، اما از روی شهوت پیرویش، از روی نفس یا از روی غرور و تکبری یا از روی منصب قبول نکردند. اینها کافر هستند. البته کافران معلوم است جاشان کجاست. سیوم من بلغتهم دعوته صلی الله علیه و سلم باخبار مکذوبه او بنحو مشوه فهؤلاء یرجى لهم الجنه. تفسیر منیر جلد 8 صفحه 43. یک مردمی هست که اینها دعوت پیغمبر رسیدو لیکن درست نه. کسانی که به اینها تبلیغ رسالت یعنی دعوت پیغمبر رساندن، درست اینها را فهمانده نتانستند، اینها را قانع کننده نتانستند. مثلا خبرهای واهمناک دروغ قطعی به اصل قطعی، این بیچاره حیران شدن، سرسان شدن، حقیقت چیست ندانستن فرق کرده. اینها را هم علامه زحیلی میگه امید است که خداوند عفوشان کند و اینها را هم داخل جنت کند. این روایتی تفسیر منیر بود. احمد ساوی چی میگوید؟ و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا و هذه الآیه تدل على ان اهل الفتره جمیعا ناجون بفضل الله. اهل فطرت اونها نجات یافتگی هستند از عذاب خدا، ولو غیروا و بدلوا، اگرچه بعضی احکامای دینشان تغییر، بعضی عرف و عنعنه‌های نو در دینشان زائد کردند، مثل جای خماندمان مزار پرستی است و گردی مزار تاخوری است و اونها بعد از پیغمبر دور موندن. حضرت ابراهیم تا رسول اکرم باقی خیلی هزار سالها گذشته است. بعضی تغییرات در عقایدشان در چیزاشان پیدا شدگی است، بنابر همین اونها اهل جنتند. و ما ورد من تخصیص بعض الافراد که حاتم الطائی و امرؤ القیس بدخولهم النار فهی احادیث و آحاد لا تعارض القطعیه. خوب بعض روایات رسول اکرم امرؤ القیس در دوزخ است گفتند، یا حاتم طائی بعضی دیگر را، این میگه خبری آحاد است. این آیه که ما كنا معذبین ده معارض شده نمیتواند. از این سبب این آیه هم احمد ساوی دلالت میکنه کسانی که دعوت پیغمبر ندیدن اونها از اهل جنتن، نشنیدن ندیدن. خوب اکنون پدر و مادر رسول اکرم رو باز میگیره. این گپ بسیار از همه تفسیرها وقتی شما رو نمیگیرم. پدر و مادر رسول اکرم رو باز میگردیم. علامه عبدالرحمن جزائری چی میگوید؟ ان اجداد النبی صلی الله علیه و سلم کانوا مسلمین لا مشرکین. پدر و مادر رسول اکرم، باب و اجداد پیغمبر خدا تا اسماعیل که میرسد همش اونها مسلمانند، موحدند، مشرک نیستند. لانهم كانوا يعبدون الله على شریعت ابراهیم. اونها خدا را پرستش میکردند به دین حضرت ابراهیم علیه السلام، همون شریعتی که ابراهیم داشت، اگرچه تغییر یافته بود با مرور زمان، لیکن اصلش شریعتشان شریعت حضرت ابراهیم علیه السلام بود. وليس نقل هذا القول مقصورا على الرافضة فقط كما نقله بعض الفقهاء عن ابي حيان في تفسير قوله تعالى وتقلبك في الساجدين. خوب این اجداد رسول اکرم موحد بودنشان فقط این قول برادران اهل تشیع نیست. اهل تشیع که اونها را همش مسلمان میگن، ما با اونها کار نداریم، اونها هم دلیل دارن از ائمه اهل بیت برای خوشان، ما با مذهب اونها کار نداریم. اما از اهل سنت و الجماعت من تفسیر کبیر طبری هست، تفسیر در منصور است، تفسیر قرطبی ده هست و تقلبک فی الساجدین سوره شورا را آیت از اکرمه از ابن عباس روایت میکند. یعنی خدا میگه من میدیدم که نطفه تو محمد
چگونه از پشت باباها به رحم مادرت می آمد، از رحم مادرت به رحم این فرزندش می آمد تا تو به دنیا آمدی. یعنی این آیه هم دلالت میکنه که پدر و مادر رسول اکرم، بابا و مامای رسول از جمله ساجدها بودند، یعنی مؤمنها بودند. و تقلبک فی الساجدین، معناش همین که یعنی تو از پشت این پدر که اهل سجده بود به رحم او مادر برفتی، از او به این تا به عبدالله و آمینه آمدی و از عبدالله و آمینه به دنیا قدم زدی، دنیا را به نور توحید منور کردیم. وعلى فرض نقله عنهم وحدهم فإنه لا يضر في الموضوع لأنهم نقلوا مسألة تاريخية يؤيدها العقل والنقل والمنطق السليم. علامه جزایری میگه خوب اگر رفت این قول فقط قول روافضی هم باشد، نه برادر التشیع هم باشد، این یک قول تاریخی است، میگه این هیچگاه نقلش زیان نمی کند، زیرا که هم عقل و هم نقل هم منطق سلیم این تاکید میکند که اونها مسلمان هستند، اجداد رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. الا ان هذا القول منقول عن كثير من المؤرخين وشراح الحديث والمفسرين عند قوله تعالى وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر فإنهم قالوا إنه عمه لا والده. همه حضرت ابراهیم قصهش نقل میکنن تفسیر خداوند، اذ قال ابراهیم لابیه آزر تتخذ اصناما آلهه، و این چنین در سوره اسراء هم، یعنی سوره مریم دام این تفسیرش هست. این میگه عمکیش بود نه پدرش، به خاطر این میگه که رسول اکرم حدیث دارن که پدری من و پدری تو هر دو در دوزخ است. میگه مراد از این اب عمک رسول اکرم است، که پدرشان مراد ابو لهب است، نه خود رسول اکرم پدری خوشان که عبدالله هست. خب لأن اجداد النبي صلى الله عليه وسلم جميعهم موحدون. نعم نقل عن بعضهم أنه تأثر ببعض عادات الجاهلية لكن في غير التوحيد، وسبب ذلك ضياع شريعة إبراهيم من بينهم. آره از بعض اونها بعضی کارهای دیگر هم رخ داد، مثل نزد بود رفته سجده کردن، نزد بود رفته مثلا قربانی کردن، بعضی کارها از اونها صادر شدگی است، لیکن اینها میگه در اصل توحیدی اونها هیچ زیانی نمی کند، زیرا که همه اجداد رسول اکرم چی بودن؟ موحد بودن. ويدل على ذلك ما ورد من أن نور النبي صلى الله عليه وسلم كان ينتقل في الأصلاب والأرحام الطاهرة حتى وصل إلى عبد الله وآمنة. هم تاریخ‌ها رو ما میخوانیم، نور الیقین میخوانیم، دیگر هم مؤرخان میگن که نور محمدی از پشت پدرهای پاک به رحم مادرهای پاک می آمد، آخر به عبدالله آمده رسید و به دنیا آمد. همه آبا این طاهرین و امهات این طاهرات، همین ملا بچه همه در تاریخ میخوانند. وقد نص الله تعالی على ان المشرك نجس. حالا که خداوند مشرکان نجس گفته است، انما المشركون نجس. چگونه وقتی که پدر و مادر رسول اکرم بابا و اجداد او مشرک باشند، چگونه اونها را طاهر گفته می شود؟ وكيف ينتقل نور النبوة في الأصلاب التي حكم الله بأنها نجس كنجاسة الخنزير؟ چگونه ممکن است که نور رسول اکرم، نور پیغمبر در پشت پدر و مادرای باشد که اونها مثل خوک بارین پلید هستند وقتی که مشرک باشند؟ این عقل قبول نمیکنه. میگه والحق، خوب اینجا بحث زیاد دارد، من همین نقل نکردم، ان اجداد النبی صلی الله علیه و سلم كانوا موحدین جمیعا، همش اهل توحید بودند. انظر الى ما روی عن جده صلی الله علیه و سلم عبد المطلب وهو يزرع الى الله يستغيث به من اصحاب الفیل. وقتی که ابرهه لشکر کشیده برای خراب کردن خانه کعبه آمد، که من در سوره فیل برای شما صحبتی نکرده بودم، تفسیر سوره الم تر کیف ده. عبدالمطلب پیش ابرهه رفت،
ابرهه وقتی که زیباگی عبدالمطلب و هیبت شو، خیلی آدمی با هیبت بودن، ریشی که خشرو داشتن، سله داشتن، با مفتون شد. گفت که اگر این موی سفید نورانی از من چیزی طلب کنه من خواهش اجرا میکنم، حتی اگر ویران نشودن خانه کعبه را هم پرسم از قصدم بگردم. وقتی که ابرهه قبول کرد عبدالمطلب، از ترجمانش پرسید که این برای چی آمد از پیش ما؟ عبدالمطلب گفت که اشتراهای من لشکری های شما گرفتید، من برای خاطری اشتراهامو گرفتن آمده، اگر شما عدالت کنه انصاف کنه اما اشتراهای من گردانده تید. که ابرهه خندید وقتی که ترجمان این گپ گفت. عبدالمطلب گفت برای چی میخندی؟ گفت من به خاطر هم میخندم تو خیلی آدمی ساده میتاوی، آدمی کم همت میتاوی. من به خاطر ویران کردن خانه که عبادتگاه شماست، برای ویران کردن او آمدم، تو بجای اینکه از من التماس کنی من او رو ویران نکنم، تو از من همه اشتراهات میپرسی. چی آدم به همتی هستی؟ که عبدالمطلب در جواب چی گفت؟ پادشاه عزیز گفت این خانه خود صاحب دارد، الله رب العالمین صاحبش، او خودش خانهش از تو محافظت میکنه. من صاحب اشتراها بودم، اشتراها ما پرسیدن آمدم، تی اگر بسیار خرسن میشه نه تی رفتن میگیرم. و بین عبدالمطلب نگفت که این خانه صاحب داره الله تو عزها و یا محافظتش میکنه، الله گفت. مگر همین مشرک است؟ خب شعرم همونجا دارد اللهم ان المرء یمنع رحاله فامنع رحالک وانصر على آل الصلیب و عابدیه بیتک. خدایا اینها این ابرهه با لشکرش با قوی زیاد آمده میخواهد خانه تو را ویران کند، خدایا تو خانه از اینها محافظت کن. خوب مضمون شعر همین است. خدایا از این پرستندگان صلیب که صلیب پرستش میکنن عیسایی بودن اونها، و از شر اونها امروز خدایا خانت و اهل این خانت نگه دار. خوب 4 مصرع شعر گفت. اکنون صاحب کتاب چی میگوید؟ فهل هذا کلام وثنی یعبد الصنم او کلام موحد مخلص لربه؟ آیا همین سخنی که عبدالمطلب گفت سخنی مشرک است، یگان بت پرست است، یا سخنی بنده است که او خدا را به یکتایی پرستش میکنه؟ البته معلوم است که او موحد است که از خدا محافظت خانش پرسید، بنابر دعای او را خداوند اجابت کرد. چگونه شما میدانه خداوند پرنده های مخصوص را فرستاد، ابرهه را با لشکریانش به خاک یکسان کرد. خوب اکنون چی سبب شد که این شبهه در بین مردم پیدا شد که پدر و مادر رسول اکرم کافرند؟ چی سبب همین شبهه رو پیدا کرد؟ صاحب کتاب میگه والذی اثار مثل هذه الشبهات الفاسده امرانی، 2 چیز این شبهه را در بین مردم رواج داد. یکم احدهما ما نقل عن ابی حنیفه ان ابوی النبی صلی الله علیه و سلم مات علی الکفر. یکم در فقه اکبر است، جای بعد هم این میخواند که و والد رسول الله صلی الله علیه و سلم ماتا علی الکفر و ابو طالب عم النبی مات کافرا. هم تستایی بارتی فقه اکبر ملا بچه‌ای که خوان داشته. ان همین قول حضرت امام اعظم همین شبهه را در بین مردم پیدا کرد که گویا پدر و مادر رسول اکرم وفات. یکم این که وقتی که ما حاج الله خدا رحمت کنه میخواندیم، حضرت همینجا گفتن این قول حضرت امام اعظم نیست، این سخن امام اعظم نمیگوید، زیرا امام اعظم دوستدار اهل بیت بود. این زاید شدگی است. خوب امروز در مکه مکرمه فقه اکبر فقه المیسر گفتگی شرح کرده هستند. 2 تا فقهش، یعنی هم فقه اوسطش هم فقه اکبرش، هر دوشه از زبان خود فرزندشان حماد نقل شدگی است، نسخه اصلیش برآمدگی است. من دیگه یکی از آن بچهای دمکی میخوان آوردن، من همین نسخه اصلی فقه اکبر کافتم، همین قول در وی نیست، همین والده رسول الله مات علی الکفر در وی نیست.
نه در فقه اوسطش است نه در فقه اکبرش است. ابناء الرسول هست، پیغمبر خدا رو دوام بده فرض، اما این عبارت نیست. خود همین دلالت میکنه حضرت داملا استاد ما خدا رحمت کنه در یگان کتاب همین دیده بوده است که همین قول حضرت امام اعظم نیست. خوب اگر بالفرض و تقدیر سخن امام اعظم هم باشد، علامه جزایری چی میگوید؟ برای چی امام اعظم همین گپ گفت؟ به خاطر آنکه حضرت امام اعظم رحمت الله علیه مذهبشان همین بود که اهل فطرت، این کسانی که در زمان بی پیغمبری گذشتن، اونها نجات نمییابند. برای چی نجات مییابند؟ برای آنکه اونها باید خدا را به عقلشان میشناختند. حضرت امام اعظم رحمت الله علیه عقل واسطه خداشناسی قرار داده است. وقتی که کسی خداوند عقل داشته باشد، اگر پیغمبرم که نمی آمد باید به عقلش خدا را میشناخت، به عقلش خداوند با همه صفاتاش باید میشناخت. وقتی که با عقلش استفاده نبرد و خدا را نشناخت، بنابر او کافر است، میگه حضرت امام اعظم رحمت الله علیه. مذهب امام اعظم هم است. خب اینا جمهور رد میکنه، اشعریه ها و مالکیه ها قول حضرت امام اعظم رحمت الله علیه رد میکنن در این باب. اما قول ابي حنيفه فان الذي حمله على ذلك هو تأييد مذهبه من ان اهل الفطره غير ناجين اذ اشركوا مع الله غيره فهم ملزمون بتوحيد الله بعقولهم لان معرفه الله ثبتت بالعقل لا بالشرع. این اهل شعرم تشیعم قول مذهبشون همین است. فالحق، اگه صاحب کتاب چی میگوید؟ دوام حضرت امام اعظم قولش ده ان اهل الفطره ناجون و این غیروا و عبدوا الاصنام. اهل فطرت اونها نجات یافتگی هستند، اگرچه بعضی عقیده هاشون احکاماش تغییر هم یافته باشند، بت هم پرستش کرده باشند، کما یقول الاشاعره والمالکیه و بعض محقق الحنفیه که کمال الدین ابن همام در کتاب التحریرش بیان کرده است. یعنی اونها برای که پیغمبر ندانستن، آخر پیغمبر ندیدن، بعد از دعوت پیغمبر صلوات ربی و سلامه علیه کسی قبول نکرد و بت سجده کرد، ان او رو مشرک میگن، ان اونها کافر هستند و مخلدند در دوزخ. فلم يثبت ان آباء النبي صلى الله عليه وسلم كانوا مشركين بل ثبت انهم كانوا موحدين فهم اطهار مقربون ولا يجوز ان يقال ان ابوي النبي صلى الله عليه وسلم كافران بل هما في اعلى فراديس الجنات. صاحب کتاب میگه که جایز نیست که ما گوییم پدر مادر رسول اکرم مشرکند، بلکه اونها موحدند، اونها پاکند، مقربان درگاه الهی هستند، اونها در مقام عالی در جنت جاودانی هستند. این سخن علامه جزایری صاحب فقه المذاهب الاربعه است. کتاب نکاح جلد 4 صحیفه 163 تا 165 66 صحبت میکند. خوب کدام طالب علم است، اهل علم است، مراجعه کنه به کتاب عزیزان من. خوب دویم دلیل که همین آوازه را در بین مردم پهم کرد و خوب بعضی علما هست که فاین رفتن، مثل علی قاری از علمای ما خدا رحمتش کند. خوب من برادرایی که امروز در به نام سلفی ها هستند، خدا نگهشان دارد، اینها را دلیلشان چی است؟ انمی حدیث امام مسلم است. ما رواه مسلم ان النبي صلی الله علیه و سلم قال لاعرابی الذي سأله عن ابيه. یک اعرابی پیش رسول اکرم آمد، گفت یا رسول الله پدری من در کجاست؟ حضرت گفتند ان ابی و اباک فی النار. دلیل اینا همین است، پدری من پدری تو هر دو در دوزخ هستند. همین سخنه امام مسلم روایت میکند. خوب این حدیث دیگر روایت طریقش هم آمدگی است. بنابراین این حدیث هم حضرت علامه جزایری شرح میکند برای ما و شما عزیزان، گوش اندازید. اما الكلام عن حديث مسلم فقد عرفت أن المالكية والأشاعرة قد احتجوا بقوله تعالى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وظاهر اللغة والعرف تفيد أن الرسول هو الإنسان الذي يوحى إليه من عند الله. پیغمبر
همون کسی است که انسان است که از جانب خدا فرستاده می شود به رسالت و به او سفارش می داده می شود که حکمهای خدا را به مردم رساند. این پیغمبر میگه، رسول این میگن. هیچگاه رسول عقل شده نمی تواند. در هیچ جای قرآن کلمه رسول به معنی عقل آمدگی نیست. و متى نطق کتاب الله بأمر یؤیده العقل وجب تعویل الاحادیث التي تخاله اذا امکن تعویلها و الا وجب العمل بما یقتضیه کتاب الله. وقتی که اکنون حدیث های از رسول اکرم اگرچه حدیث صحیح مسلم است یا بخاری است مخالف آیه قرآن آمده است، اگر امکانیت تعویل کردن باشه حدیث ما تعویل میکنیم برای عمل کردن به هم آیت و هم به حدیث. امکانیت تعویل کردن نباشد ما به قرآن عمل میکنیم، حدیث اون طرف میگذاریم. علامه جزایری میگوید و حدیث مسلم هذا یمکن تعویله. آیا حدیثی که مسلم میآید پدری من و پدری تو در دوزخند، تعویلش امکانیت دارد. میگه ما چی ضرورت داره این حدیث حجت کنیم و پدر و مادر رسول اکرم در دوزخ است گوییم. و هو ان المراد بأب النبی هو ابو لهب فإن الله اخبر انه في النار قطعا. مراد از اب که رسول اکرم در اینجا گفتند پدری من ابو لهب است که خداوند او را دوزخی بودنش صراحتا در قرآن بیان کرده است. تبت یدا ابی لهب. والاب یطلق علی العم، اما امکی را هم پدر گفته می شود. از این مثال مفسرا در پدر حضرت ابراهیم که در سوره انعام مفصل بیان می شود دو گروه تقسیم. بعضی میگن که نام آذر نام عمکیش است، نام پدرش نیست. بعضی میگن نام پدرش خودش است. به هر حال مفسرها در اونجا اختلاف دارند. و یؤید هذا نص الحدیث. ان همین معنا را که اینجا مراد از ابو لهب است خود حدیث دلالت میکنه که ان رجلا قال یا رسول الله این ابی قال فی النار فلما قفا دعاه فقال ان ابي واباك في النار فظاهر هذا الحديث يفيد ان اباك ما اجاب دعوتي فدخل النار كما ان ابي ما اجاب دعوتي ولم يؤمن بي فدخل النار فلا تجزع لان ابي انا وانا رسول الله في النار. معناش همین است که حضرت اون آدم گفتن تو برادر گفتن خفه نشو، پدری تو که وقتی که دعوت من قبول نکرد، رسالت من قبول نکرد، به همون دینی بود پرستش که موند، بنابر او دوزخی است. مثل که عمکی منم ابو لهب دعوتش کردم فهماندم شه هیچ قبول نکرد ایمان نآورد، او هم دوزخی است. گفتن بنابر از این خفه نشو. گفتن بنابراین معناش همین است که یعنی پدری تو دعوت رسالت من قبول نکرد برای همین دوزخی است. مثل که پدری من ابو لهب قبول نکرد. آخه عبدالله کجا پیغمبر رسول اکرم دریافت کرد که دعوتش قبول نکرده باشد؟ خب لانه لم یؤمن بی و هو ابو لهب طبعا فان الله قد اخبر نبیه بانه لم یؤمن فهو من اهل النار. صاحب کتاب اکو چی میگوید؟ و اظن ان هذه الطریقه و هذا المعنى لا تکلف ولا تعسف بل هو ظاهر المعقول لأن كون النبي يخبر بأن أبويه في النار. ده حدیث آمده است و هما لم يعارضاه في دعوته ولم يرفض ما جاء به. بنابر همین رسول اکرم پدر و مادرش هیچگاه به فرزند عزیزشان مقابلت نشان ندادند، مثل که ابو لهب مقابلت نشان داد، مثل که ابو لهب رسول اکرم رد کرد. آخه عبدالله رد نکرده بود، عبدالمطلب رد نکرده بود، ابو طالب خوب قبول نکرد چگونه در حدیث صحیح است. همین هم که اهل تشیع اونها اهل ایمان است میگن، اونها روایت زیاده از ائمه اهل بیتشان دارند. ما اهل سنت و الجماعت چگونه خب ما میگویم وقت حدیثی مسلم است رسول اکرم دعوتش کردن وقتی وفاتش بالاش رفتن گفت که من میدانم دین تو بر حق است، تو پیغمبر خدا هستی، لیکن الان من از این دینم گردم و دین تو رو قبول کنم. مردم من میگن که از مرگ ترسید و به دین خدا در زادش در آمد، بنابراین من بر دین اجدادان هستم. گفت و به همون برفت.
آخر او بود، اما عبدالله در کجا بود عزیزان من؟ خوب از روی انصاف خودتان گوی. آمنه در کجا بود که دعوت پیغمبر قبول نکرد که او کافر باشد؟ بنابر همین در کتاب الاشباح و النظائر امام سیوطی میفرمایند من مات علی الکفر جاز لعنه، کسی در کفر اگر مرد، یعنی بر عقیده کفر مرد، ایمان نبیارد، او را لعنت کردن جایز است بعد از مرگ. فلعنت الله علی الکافرین الا والد رسول الله صلی الله علیه و سلم لثبوت ان الله احیاهما له حتی آمنا. این کس میگوید که پیغمبر خدا را پدر و مادرش لعنت درست نیست. به خاطر چی؟ به خاطر آنکه اونها ایمان آوردگی هستند به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، از همین سبب لعنت اونها جایز نیست. حتی در روایت دیگر سئل القاضی ابو بکر ابن العربی احد الائمه مالکی عن رجل قال ان ابا النبی علیه السلام فی النار. ابو بکر ابن عربی میگه یک محفل ده بودن، کسی پرسید که فلانی میگوید که پدر و مادر پیغمبر در دوزخند. حضرت ابوبکر ابن عربی خیلی ناراحت شدند. حضرت گفتن فعجاب بانه ملعون، این آدم گفتن در لعنت خدا گرفتار است. گفتن این لعنت شدگی است. گفتن لان الله تعالی یقول ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخره. کسی که خدا را آزار میتید با سبب اطاعت نکردن امر و فرمانهاش و پیغمبر آزار میتید به سبب اطاعت نکردن امرش، یا که آزار دادن در خاندانش و فرزنداش، یا آزار دادن در پدر و مادرش، خدا اونها را لعنت کرده است هم در دنیا و هم در آخرت. سوره توبه دستین، سوره احزاب ده. در سوره توبه این آیت هست والذین یؤذون رسول الله لهم عذاب علیم. آخر کدام آزار سخت‌تر از این است که پیغمبر گوی پدرت دوزخی است؟ حالا کدام از شما را من گویم پدرت کافر است یا دوزخی، دماغ تا میسوزد؟ چگونه پیغمبر بزرگوار ده ما به احترامی کردیم گپ گوییم؟ حالا که در ایمان آوردن پیغمبر خدا دو روایت، دو قول است. یکی میگن که اونا اهل فطرتن موحدن، چگونه علامه جزایری به این قائل است. یکی میگوین چگونه علامه قرطبی، ابن عابدین صاحب رد المختار، جلال الدین سیوطی در تفسیر عبدالمنصور، حتی جلال الدین سیوطی 3 رساله مستقل علاهده برای ایمان پدر و مادر رسول اکرم نوشته است. 3 رساله. اگر تفسیر عبدالمنصور داشته باشید نگاه کنید خدا عزیزان من. اینها میگن رسول اکرم وقتی از حجة الوداع باز میگشت، از سفر آخرین حج که بعد او 3 ماه پس وفات کردن، از پروردگار دعا کردن، التماس کردن. روایت اینها همین است. این ابن عابدین رد المختار صاحبش اینها دعا کردن، میگه پدر و مادر را خداوند زنده کرد، به رسول اکرم ایمان آوردن و بعد از آن وفات کردن. خوب یعنی علمایی که میگوین پدر و مادر رسول اکرم اهل جنتن، دو تعویل میکنن. یکی میگه اهل فطرتن، بعضیاش اکثرش میگن که نه، اونها رسول اکرم ایمان آوردن، زنده شان کرد، بعد از ایمان آوردن به رسول اکرم وفات کردن، ثانی اهل جنتن. خوب او آیه هایی که خداوند در قرآن میگه و ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین، این علماهای ما میگه این آیه مبارکه پیش از ایمان آوردن پدر و مادر رسول اکرم بود، یعنی این پیشتر از حجة الوداع نازل شده بود. یا او حدیثی که مسلم روایت میکنه رسول اکرم در من از پروردگار پرسیدم، اجازت پرسیدم که من برای پدر و مادرم استغفار کنم، خدا به من اجازت نداد. این حدیث مسلم است. و پرسیدم که زیارت قبرشان روم، خدا به من اجازت داد زیارتشان رفتم. این حدیث هم ابن عابدین میگوید و علامه قرطبی در تذکرة القرطبیش هم میگوید که پیش از زنده گردانیدن خداوند پدر و مادرشان برای رسول اکرم بود. من در آیه مبارکی ولا تسألوا عن اصحاب الجحیم سوره بقره شما عزیزان نگاه کنه، تفسیر روح البیان در جلد 1 صفحه 202 و اینچنین تذکرة القرطبی رو نگاه کنه جلد 1 صفحه 136
باز رد المختار نگاه کنید، جلد 4 صحیفه 348 کتاب نکاح ده. خلاصه در همینها اینها اثبات کرده هستند که رسول اکرم صلوات ربی و سلامه پدر و مادرش اهل توحیدند، اهل جنتند، خواه به خاطری که اهل فطرتند، خواه به خاطری زنده کردن رسول اکرم اونها را. من خود اینش قائل هستم، یعنی زنده کردنشان قائل هستم، زیرا که خداوند برای پیغمبر ما آنقدر مقام و مرتبه داده است که عیسی در پیش اینی چی بود؟ عیسی را خداوند معجزه زنده کردن مرده را داد، قرآن بیان میکند. موسی را خداوند معجزه زنده کردن 70 تا یهودی بدبخت داد، مگر برای پیغمبری که حبیب دل هاست، از این محبوب تر به خدا کسی نیست، با دعای پدر و مادرش زنده نمیکند؟ علامه بصیری هم میگه در قصیده برده لو ناسبت قدره آیاته عظما احیا اسمه حین یدعا دارس الرمم. اگر مقام و مرتبه پیغمبر وابسته به معجزش می بود، این پیغمبر خدا معجزش به مقدار قدر و مرتبهش میداد، به مجرد نام پیغمبری ما را شفیع آوردن بعد مرده ها زنده میشدن. آنقدر قربی که رسول اکرم در پیشگاه خدا دارد. بنابر زنده هم کرده باشد رسول اکرم، خداوند دعا کرده باشه خدا چه جایی مشکل مثل که خدا حضرت اصحاب کهف من زنده که بعد 300 چند سال زنده شدن، خستن، باز خواه رفتم من مردم، باز من قریب قیامت زنده میشن، حضرت امام مهدی لشکرش یاردم میکنن، زید یهودی ها جمع کنن. همون خدایی که اصحاب کهف زنده کرد قادر است، نمیتونه پدر و مادر رسول اکرم زنده کند. در این باب روایت های زیادی هم هست، فقط محدثا اینا را ضعیف میگویند. این ابن خطیب هم روایت کرده، ابن شاهین هم روایت کرده، زیاد روایت ها هم دیگه است، محدثا ضعیف میگویند، اگرچه بعضیش با موضوع هم میگویند. به خاطر همین به هر حال من و شما عزیزان چیست؟ من برای طالب علم میگم، برای من و شما آداب نیست که در این باب چیزی گوییم. وقتی که ما را پرسند ما باید که اونها از اهل فترت هستند، در زمانی به پیغمبری گذشتند، خداوند خود داناتر است که اونها در کجا هستند. آن چیزی که آسان است و نه ما را دردسر میکند و نه عصبی میکند همین استیم. خدا رحمت کنه حضرت قبلگاه ما. اما وقتایی که طالب علم بودیم، همین فقه ابو اکبر میخواندیم، همین سخن در پیش حضرت گفتم، خیلی ناراحت شد. بچه‌م این گپ دویم بار پیش من نگو. به همون سخن من از ایشان شنیدم که علی قاری در این باب رساله هم نوشته هستند، اثبات کردند که رسول اکرم پدر و مادرش کافر است، مشرک است و دوزخی است. اون کس حضرت گفتند که همین علامه علی قاری به خاطر ان همین به آدابش نسبت پدر و مادر رسول اکرم تا وقت آخری حیاتشان حرمت نداشتند. اگرچه امام حرم بودند اما احترام در بین مردم نداشتند. خداوند همین احترام عزت از او گرفته بود به خاطر این بیادابیش. بنابراین گفتم هرگز این گپ از زبان نبیاره. بنابراین بچه‌های خشور طالب علمای عزیز، خوب کتابات هرچی هست. من میدانم این تذکرة القرطبی رو کدام آدم تعلیق و تحقیق کردگی است، همه قولای حاکم یعنی امام قرطبی رو رد کرده، اثبات کرده یا دوزخی بودنش، لیکن آخی خان خودت دانو بس است به مردم گفتنی او چی ضرورت دارد؟ یکیش منم هزار ایت محقق البانی و عثیمین برات اثبات کنه، 5 تا نمیکنم تحقیقاشون درباره پدر و مادر رسول اکرم. و بالا اینکه با علما بسیارش این طرف رسیدن، هیچ محل عثیمین پایی ابن عابدین ده نمیرسه، صاحب رد المختار ده پایی جلال الدین سیوطی ده. جلال الدین سیوطی حافظن در علم حدیث، هم زیاده از 300 کتاب نوشته هستند در تفسیر و در حدیث و در فقه و در چیز. 200,000 حدیث از یاد حفظ میدانستن، میگه با سنداش هویا ایمانشان رفتن. چه ضرورت دارد ما در همین با بحث کنیم و مردم تشویش دمونیم؟ بنابراین بچهای عزیز، خداوند علم با عمل تانتیدو. هر کاری که سبب فتنه در بین مردم می شود، سبب بعضی ناباوری ها می شود، کوشش کنه خداتون از این نگه داره. خواندن به خاطر آن نیست که مردم گرفتار فتنه کنید، مردم بینش اختلاف اندازید، مردم
دو دل کنید. خواندن برای این نیست، خواندن بر خاطر چی است؟ برای وحدت است، خواندن برای راهنمایی مردم است. آخر این یک مسئله. تو دادرای عزیز طالب علمای سلفی، شما در باب حجاب صحبت کنید، شما در باب محبت پیغمبر صحبت کنید، شما در باب حرام بودن عرق صحبت کنید، در باب حرام بودن زنا صحبت کنید. یک چاره صحبت میکنن که آدم حیران میشود. خوب، من در اینجا صحبت خود به پایان میرسانم. اگرچه این زیاده نوشتی های زیادی داشتم و وقتم به پایان رسید، گمان میکنم همین قدرش هم برای آدم های عاقل کفایه میکند. خلاصی صحبت همین شد که پدر و مادر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اهل توحیدند، اهل جنتند. انشاءالله امید دارم در پیشگاه خداوند همه ما و شما را از جمله پیروان این عقیده بگرداند، از پیروان سنت رسول بزرگوار و دوستداران اهل بیتش بگرداند. خداوند این تو عقیده ها را پهن شدهش در جامعه ما خداوند نگه دارد، عقیده هایی که سبب دودلگی مردم می شود. اکنون یک سوال تعجیلی است میخوانم، بعد از آن 5 دقیقه وقت داریم. از زن من بابایشان، ما چند تن اخلاصمندان شما که به مصلحت گرانبهای شما احتیاج داریم. امروزها مسئله زندگی فرزندان ما را مجبور کرد که قلم به دست گرفته بنویسیم. جیانمان به مقصد روزگذرانی بررسی می رود و روز با زوجهش زنگ زده با او چی سخنی ناجای می گوید. این را کسی نمی داند که شوهر با او چی گفته است. بعد شنیدن سخنان شوهر کلین به خانه والدینش می رود. خوشدامنش هرچند او را از راه گرداندن می خواهد نمی گردد. خلاصه این جوان صاحب 2 فرزند است، الحال هر دو طرف هم پشیمان هستند، می توانند آنها باز به یکدیگر زندگی کنند. بابایشان در این باب برای ما مشورت دید. خوب دادر عزیز، کسی مکتوب برای من الان تعجیلا روان کرده است. اگر همون جوان در خانه باشد، در همین دوشنبه باشد، یگان بیگاهی گرفته نزد من بیارید، من از خود او میپرسم که چی گفته است. البته در شریعت راهش هست، امکانیتش هست. ما نمیخواهیم که او 2 فرزند او یتیم شود یا همسر او بیوه شود. همین قدر زنهای بی شوهر و بی صاحب در کوچه ها زیاد هستند که با ما یکی اور خانه اور کلید نمیکنیم. اما من میخوام از زبان خودش پرسم که او چی گفته است. بعد از انشاءالله من مشورت برای شما میتیم. مکتوب نوشتگی آدم خودش التجا داریم که با ایشان مکتوب ما را به جواب نمونید. گفتم این نماز عصر من اینجا هستم، روز یک شنبه، دوشنبه، سه شنبه فقط عصر دویشم، 5:30 بیتام، پیش از وی نه. بابایشان مکتوب از ساکن شهر راغون است، دهه جوانی. در دهه ما یک شخص نامش شریف بیگ است و او در خانه خود آسیاب دارد و از 100 کیلو گندم 8 کیلو گندم موز میگیرد و گندم هیچ کس را او خود آرد نمی کند. هر کس که گندم برد خودش آرد می کند و شریف بیگ آمده موز را میگیرد. آیا این چنین رفتار در اسلام درست است یا نه؟ آره البته درست است دادر عزیز، که آسیاب ملک خودی اوست، بنابر وی میخواهد 8 کیلو میگیرد، میخواهد 10 کیلو میگیرد، پیشکی معلوم میکند حلال است برای او. فقط همین قدر که فقهای ما میگن از همون آردی گندمی که آورده است از همون آرد نگیرد، مثلا پول میگیرد یا گوید که حقی مثلا 100 کیلو گندمی که در آسیاب من آرد میکنی حقش 8 کیلو آرد، از همین آرد نگوید و 8 کیلو آرد گوید، فتوا میگوید. این درست است. لیکن از همین 100 کیلو گندمی که آورد از نبی همین ما 8 کیلو میگیریم گوید، این حرام است، این جایز نیست. زیرا که رسول اکرم نهی کردند لا تصح اجاره الرحى ببعض دقیقه لنهیه صلی الله علیه و سلم عن قفیز الطحان. حدیثی است به نام قفیز الطحان که خیلی حدیث مشهور است. برای همین فقها قاضی خان و خلاصه حیلش بیان کردند. حیلش چی؟ آسیاب دارا گوش کنید شما فقها. خوب معلوم است که این رو آسیاب پولی سوید میگیرد، سوید دادن در کار است. آسیاب البته جای کلیدشوی سازکنی دارد و به پولش که کار نمیکنه بچن و یا خراجات گرفتن در کار. از زمان قدیم این درست است مزد آسیاب گرفتن. فقط حیلش همین است که صاحب آسیاب گوید برادر 100 کیلو گندم ده من 8 کیلو آرد میگیرم.
آرد میگیرم گوید از همین آرد نگود آرد میگیرم. بنابر وقتی که آرد کرد تمام کرده که داد، خوب از همون آردش میگیره، از دیگر میگیره یا پول میگیره، مشکلات پولش میگیره، این حلال است. فقط تعیین نکند شد، تعیین کند درست نیستیم. صاحب خلاصه هم همین میگوید. خوب، السلام علیکم بابایشان نورالدین جان. ما یک گروه جوانان و مخلصان شما برادران نهضتی از شهر پنجکین هستیم. از خداوند دعا میکنیم شما و اهل خاندان شما را در حفظ امانش نگه دارد، زیرا شما شخصی هستید که با برکت صحبت‌های ارزشمندتان صدها نفر هدایت شدند. در آخر در حق ما دعای خیر کنید. خداوند دادرای عزیزه به خاطر گمان نیکشان اجری بزرگ نصیب فرماید. السلام علیکم ایشان نورالدین جان. خداوند شما را عمر دراز و تن صحت نصیب کند. من یک جوان مخلص شما می باشم و بسیار بر شما و خاندان شما احترام بزرگ دارم. از درگاه خداوند دعا می کنم که مثل شما عالمانی با تقوا و شجاع و غیرتمند را زیاد گرداند، زیرا بر ما خاصتا جوانان پوشیده نیست که امروز اکثر مردم ما با سبب غیرت و ناترسی شما صف اسلام را زیاد کرده ایستادیند. حضرت ایشان از شما دعا خواسته دعای دست جمعی انتظاریم. به همگان معلوم است که به سبب یافتن یک برده نان امروز اکثر مردم ما به مهاجرت مهنتی رو آوردند. شما میدانید که در اینجا برادران ما با چه عذاب و شکنجه ها کار میکنند و بعضی ها کار نمییابند یا آواره و گمگشته از دست ناخلف کشته و مجروح میشوند. بابایشان التماس در حق ما دعا کنید که ما سفری کاری داریم. شیراز، شهر پنجکین. خداوند برادر عزیز ما را شیرازه و این چنین کسانی که در مسافرت هستند اونها را خداوند در حفظ خود نگه داره، سلامت باز به خاندانشان بازگردان. بابایشان روز نماز را از روی می شود روز نمازها را از روی آینه نولگون از کانال عربستان از قفای امام آنجا نیت کرده خوانیم. نه نمی شود. کانال تلویزیون بیت الله را میتید راسته که بسته مباشید. این کس پرد که از اونجا ما قطار امونها نیت کنیم و به همون نماز اینها اقتدا کرده نماز خانه می شود یا نه نمی شود. دادری عزیزی خوب، بابایشان من یک نفر مخلصی همیشگی شما هستم از وحدت. به من مشورت دهید. من با یک زن 29 ساله که صاحب یک پسرچه می باشد نخستین بار وا خوردم. آن به من بسیار معقول شد. در وقت صحبت او به من گفت که من از شوهرم جدا شدگی هستم، به شوهر می باشم. بابایشان من 22 ساله هستم و او 29 ساله. من می توانم با او عائله برپا کنم، چون که خود آن زن نیز راضی می باشد. در آخر در حق عائله من دعای خیر کنید. بابایشان برادر عزیز همت تو دو وابسته است. اگر رفت همون عیال برای شما معقول باشد، یک دیگرتان دوست داشته باشید، خوب از نگاه شرع گرفتن شما هیچ خیلی ممنوعیت ندارد. خدا برای شما حلال کرده وقتی که نکاح کنید یا دیگرتان گیرید. لیکن من برای تو جوان تاکید میکنم که مبادا با پشیمان شوی. پشیمانی دارین بعد یک شب بسانی بعد دیگه در نظرت شم شوه و بیچاران درم مونی خودم. این خوب نیست دادر عزیز. حکایه میکنن هارون رشید پیشش 2 کنیزک آوردن برای فروختن. یکیش دختر بود، او قدر حسن زیادی نداشت، لیکن دختر بود، روش میده داغ داشته است. خوب یکیش بسیار زیبای خوشرو بود، لیکن سیبه بود، بیوه بود، شوهر کردگی، رنگی خواهر مبانیا بچه داشته. خوب پادشاه هر دو شدید و خلیفه ها کنیز میخریدن که هر دو شدید گفت که اینش خیلی زیبای خوشرو، لیکن معلصف آخر شوهر کردگی است. اینش باشد
خوشرو نه، لیکن دختر است آخر خوب است. گفت علیکم بالابکار، پیغمبر خدا دختر گیره، فانه انتق افواها اعذب افواها و انتق ارحاما. دختر گفتن یکم که زبان شیرین و دهان پاکیزه دارد، دوم رحم پاک دارد. وقتی که جابر از رسول اکرم پرسید که یا رسول الله دعا کنه من زن گرفتم، از رفتن چطور زن گرفتی؟ گفت که یا بیوه گرفتم رنگین دادر باری. گفتن چون دختر نگرفتی؟ آخه دختر خوب بود، با او بازی میکردی، شوخی میکردی. این بیوه حوصلش گرفت دیگه، شوخی هم نمیفرش دیگه. اوی حدیث است عزیزان من خوب این داده رو نمیگم نگیر، فقط مشورت دادستم، اختیار داره، زیرا که خیلی بسیار بعد یه هفته با جدا شدن درد سری ما شدن. پس هارون رشید گفت که خوب اینش بسیار زیبا لیکن بیوه خیر، خیلیش دختر نغزه لیکن خوشرونه. که با او بیوه فهمید، گفت که تقصیر آخه بین من و بین این یه شبه. گفت یا شب این به من برابر میشه، لیکن با حسن زیادتی من با زیادتیش میمونه. گفت نباید من گیر. گفت کرای گرفتن که او دخترم او کنیزم دانا بوده، بگو آره تقصیر این راست میگی، گفت بین من و بین و یک شب فرق است، لیکن دو با یک شب است که برابر 1000 شب لذت داره. او بچه های خوشی من به این دادر عزیز مشورت میتیم که خوب فکر کن دادر عزیز. اگر رفت و هر دو به یکدیگر پیمان کنه که زندگی تانه ادامه میتید، مثل که رسول اکرم حضرت خدیجه مادر ما گرفتن زندگی شیرین داشتن، میتونه خوب یکدیگر تانه گیره با که نداره کلانی و هیچی فرق نمیکنه. وقتی که شما رو حرمت کند، وقتی که شما رو دوست داره، وقتی خوبیش است. او در عزیزان میگن زن وقتی خوبیش بین 20 تا 30 است، یه سال دیگه هم سازه. لیکن با بعد گرفتن با پشیمان شوی، با فکر در دخترها رو ودو بیچاره بعد در نمی رموند، اینش خوب نیست. من نصیحت من برای تو همون نصیحت است که رسول اکرم برای جابر کردن، علیکم بالابکار. شما دختر گیره، گفتن که دختر زبانش هم شیرین است، رحمش هم پاک است و ارزا بالیسیر. ارزا بالیسیر منش میدونی؟ ارزا بالیسیر نیست، دختر به اند کم قناعت میکند. مثلا بیوه مردم اگر او شوی پیشنگیش ده نقصتر کت خوردگی باشد، لباسای خوشرو با اون طرف شما است و شاید در دستی تو قناعت نکنه چند. اما دختر باشه او میگه زندگی هم شمین است، بنابراین کم دم قناعت میکنه، او شبا خوت هم که برای قناعت میکنه، اما شمین است. گفته اونم مشورتی من برای تم احتیاط کن، فکر کن و دعا کنیم خداوند این دادر عزیز ما را هوشیاری نصیبش کنه، در انتخاب همسر با فریب نخوردو. اگر خدای قضای تو به یک جایی شوی اونها رفته باشد، بینشان الفت و محبت پیدا کنه، یک دیگرشان دوستان و فرزندان خوب و رزق فراخ نصیبشان کن. آمین. نربت گوایم چند. بابایشان نام من اسماعیل می باشد، التماس پسر نوزاد مرا نام زیبای گذاشته دعا کنید. اسماعیل بچه دار شده بود این دادر عزیز. خوب نامش برای همه زیبا نام عبدالله هست. میخوام نام رسول اکرم صلی الله علیه وسلم پدرشانه که بنده خداست، بهترین جوانای مکه بود، برای فرزند شما گذاریم. خداوند علی توفیق شد. الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بآثار الأنوار وزين أرواح المشتاقين بزينة الأفكار. الغافر الذي غفر ذنوب المذنبين
وحده لا شريك له خالق الليل والنهار وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله المختار صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين الأخيار وعلى الإمامين الهمامين هما سيدا شبان أهل الجنة في الجنة أبو محمد الحسن وأبو عبد الله الحسين أيها الناس الدنيا دار ليس لها مدار ومحل ليس لها قرار فبادروا بالتوبة والاستغفار واشتغلوا بالطاعات والأذكار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولكم ما في القرآن ونفعنا وإياكم بما فيه البيان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك والنبي الأمي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام
اللهم يا جبار دمر على أعداء دينك وشتت شملهم وفارق جماعاتهم آمين آمين يا رب العالمين. امروز از قزاقستان برای ما زنگ زدن، همون مادری که ما 5 سال در خانه او بودیم و ما رو و فرزندهای ما رو چون مادر تربیت کرده بود، امسحر وفات کرده بود است. بعد از جمعه جنازش است. فرزندش التماس کرده است که حضرتشان از بالای منبر برای مادری من دعا کنه. واقعا برای ما هم مادر بود. در طفلکای ما که خرسان بودن در آغوش و کلان شدن، خانهش برای ما داده بود، چیزی که داشت در اختیار ما داده بود. خدای مادر عزیزی که در این سحری جمعه سفر آخرت آغاز نموده است، جاش جنت کند و گورش و نور کند و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شما را به این خانه برادر اسلامی نشان صلاح الدین خوش آمدید میگویم. پروردگار قدم‌های شما در حسنات بنویسد. پروردگار این محفل برای شما بهترین ساعت عمر، محفل ثواب، محفل اجر در پیشگاه شما نماید. اکنون به خاطر آنکه آفتاب گرم نشود، به خاطر آنکه شاید بعضی شما باز مشغولیت‌های کاری دارید، وقتی شما را زیاد نگیرید، شما خاموشانه غذا خوردن گیرید و ما به صحبت خود انشاءالله آغاز می‌نماییم. و این چنین تاکید هم کردنی هستم که شاید کسانی کاری ضروری دارند، میتوان اونها بعد از خوردن غذا خاموشانه دعا کرده رفتن گیرند و کسانی که شوقمند شنیدن صحبت علما هستند و کسانی که میخواهند همراه با این غذای جسمی غذای معنوی و روحی هم حاصل کنند و میخواهند چگونه که بدن خود تقویت دادن و قوت دادن و روح و روان خود هم قوت دهند، تقویت دهند، میتوانند این 1 ساعت همراه با ما باشند و از این صحبت پیشواهای اسلام بهره برای خودشان حاصل کنند. زیرا این محفل که امروز در این محله آغاز شده است محفل عبادت است، محفل ذکر است، محفل صلوات و درود پیغمبر است، محفل پیغمبر است که الان قاری خواندن دوست داشتن او سبب خلاصی از آتش دوزخ است. محفل پیغمبر است که صلوات فرستادن به او و پیروی کردن از شریعت او سبب نجات هم در این دنیا و هم در آخرت است. بنابر عزیزان من اشتیاق صحبت داشته باشید، شینید، خاموشانه گوش اندازید. لیکن کلامت که کاری ضرور داشته باشید این جای خجالتش نیست، میتوانید برآمده آهسته آهسته رفتن گیرید. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. حمد و ثنا پروردگاری را که انسان را بیافرید و پس از گمراهی او را هدایت کرد و پس از نادانی او را علم آموخت و پس از بد اخلاقی و بی حیایی به واسطه پیغمبران بزرگوارش او را صاحب اخلاق و حیا کردند. و درود و سلام بر روح و روان پیغمبر بزرگوار باد که خاتم الانبیاء و ناطقی و ما ینطق عن الهوا و معلم و مؤدب بشریت است. و این چنین رحمت و درود خدا تا روز قیامت برای کسانی باد که در این دنیا
محبت و پیروی به این پیغمبر بزرگوار دارند. خداوند ما و شما را هم از جمله محبان و پیروان پیغمبرش گرداند. آمین. پیش از آن که ما بالای کراوان نشینیم ساحل محفل، خواهش کردن که در اینجا خواهرای زیاد اسلامی حضور دارند و خوب میشد صحبت عاید خواهرای اسلامی در این فرصتی داشته‌تان میکردیم. خوب من بخاطر آنکه حاجی صلاح الدین این محفل بخاطر نصیحت شنیدن و بخاطر عبرت گرفتن خواهران اسلامی آراسته است. ما 1.5 ساعت به این خواهرای عزیز اسلامی خود صحبت خطابه داریم. بعد از انجام صحبت نوبت را به بلبلان قرآن و عاشقان حبیب رحمان مولود خانها میدهیم. یک جایه از صوت شیرین و دلکش اونها و از خواندن صلوات شیرین اونها بهره میگیریم. بعد از آن محفل خود به پایان رسانیده دعا میکنیم. همگی وقتی شما رو ما 1 ساعت میگیریم عزیزان من، بنابر همین شینید و گوش اندازه فایده میکنید و اگر نفت و دلاتان تنگ میشدگی باشد میتوانید آهسته آهسته رفتن گیرید. حضرت سهل ابن عبدالله میگوید حلاوت در 3 چیز است. یکی در نماز، یکی در تلاوت قرآن، یکی در ذکر خدا. اگر از این 3 چیز حلاوت یافتی، راحت یافتی، آرامش دل یافتی، لذت بردی، دانکی به خدا رسیدی. و اگر لذت از این 3 چیز نیافتی، بدان که در برای تو بسته است، تو به خدا نزدیکی نداری. بنابراین عزیزان من این 3 چیز فراموش نکنید که سبب سعادت شماست. خواهرای عزیز، در همه محفل ها ما بسیارتر صحبت ما روانه به سوی جوان ها و برادران اسلامی میکردیم و امروز من فقط به شما خطاب میکنم به امید آنکه در این محفل پدرها هستند، شوهرها هستند، برادرها هستند. اینها هم صحبت شنیده خود میروند به همسرای خود، به دختران خود، به خواهر و اپاهای خود انشاءالله میرسانند. زیرا که در روایات آمده است به خاطر یک زن خداوند 4 مرد عذاب میکند، 4 مرد در کرسی جنایی میشیناند و بالای او در حکم عادلانه خود همچون جنایتکار میبراند و اونها را از همان محکمه سودی با بستن زولانهای آتشین در دست و گردن و کامراهای دهشتناک دوزخ روانه میکند. برای خاطر یک زن. این کی است این 4 مرد عزیزانی که در اینجا ششته برادران اسلامی؟ من بار اول است در این محله شما اینجا حضور دارم. در اونجا مسجد 2 بار شرکت داشتم، اما اینجا بار اول است. شاید بعضی شما بار اول به من روبرو هستید، من میبینید، اگرچه صدا هم شنیده باشید، نام هم شنیده باشید.
این 4 کس کیست؟ یکی پدر، یکی شوهر، یکی برادر، اکا یا دادر، یکی پسر. برای یک زن وقتی که بی حیا شود، بی عفت شود، کرتی آستین کلت پوش شود، سری زوجگرد شود، برای این زن اگر توبه نکرده از این عالم رود، خداوند 4 مرد، یکی پدرش، یکی شوهرش، یکی برادرش، یکی پسرش حتما عذاب میکند. انا من المجرمین منتقمون. خدا میگه ما جنایتکارا حتما جزا میدیم. به خاطر همین شما عزیزانی که در اینجا نشستید، دختر دارید، نویره دارید، همسر دارید، اکثر شما مادر دارید، از همین 4 گروه نشوید، روز قیامت از زن سودی خداوند دست شما به زولانه زده به دوزخ نبرم. صحبت این ساعت رو گوش اندازید، روید با خاندانتان، با دختراتان و همسراتان، با مادراتان گوید و اونها را حکم شریعت فهمانید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یا ایها النبی قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. در این آیه پروردگار یک ندای مهربانانه، یک ندای دلسوزانه، یک ندای عاشقانه به پیغمبر بزرگوارش، به آفتاب تابان رسالت، به سید الانبیاء، به نجات دهنده بشریت از ظلمات کفر و بیخدایی و بد اخلاقی، حبیب دلها محمد صلوات ربی و سلامه علیه کردی استاد است که ای پیغمبر، وقتی که این خطاب به پیغمبر روانه هست، در ضمن این خطاب هر کدام ما و شما عزیزانی که در اینجا هستیم داخل هستید. خداوند میگوید ای پیغمبر و ای پیروان پیغمبر، نام هر کدام ما در این داخل است. ایشان نورالدین، ایشان حاجت الله مرزا طاهر، و ایشان صلاح الدین، و ایشان مهر الله، و ایشان مولا برهان الدین. بگو باقی با دختران خود بگو. ببینه هر کدام ما شما دختر داریم، چگونه پیغمبر بزرگوار ما دختر داشت. به همسرای خود بگو، به خانمهای خود. ما هم همسر داریم، خانم داریم، چگونه پیغمبر همسر داشت و خانم داشت. و نساء المؤمنین، با زنهای مؤمن بگو. چی بگو؟ عزیزان من، قومای این محلی سعادت، چی بگو؟ سراتان با شامپو شویه و شادکه کنه و شانه کنه و یلقاس کنه، پسی پشت بردایه سمکه چرا در کیف گیره و کوچه برایه. هم تو گفت یا کرده های قیمت زیبار پیاره و نزدی استا بره آستین کلده کنه، پیشی برتان تا بالای سینه عریان لچ تابد. هم تو گفت چه گفت؟ پیغمبر خدا گفت به ما و شما پدر و مادرها و شوهرها و برادرها گفت یدنین علیهن من جلابیبهن، و دختراتان و زناتان و خواهراتان بگو یکی
روی مال از بالای سری خود پرتاید و پیشی بری خدا و موی چون مشک سیاهی زیبای خدا و دستانی چون پخت سفید خدا پوشانند و پنهان دارند. ببینید خدا چی گفته بود؟ خواهرای عزیز، یدنین علیهن من جلابیبهن. بنابراین آیه کریمه به پدر و مادرها و شوهرها همچون فرمان رئیس جمهور نیست، همچون فرمان آفریدگار عالم که به همه کار توانا و قادر است، انتقام گرفته می‌داند حتی به فرستادن یک میکروب. خداوند انتقام میگیرد به فرستادن یک میکروب سرطان در جگر پیدا میکنه، تمام یک میکروب سرطان در معده پیدا میکنه، تمام سرطان مغز سر شد، سرطان روده شد، سرطان شش شد، سرطان جگر شد، سرطان گلو شد، سرطان خون شد. این انتقام خدا. عزیزان، رئیس جمهور به این قدرت ندارد. رئیس جمهور فرمانش مخالفت کنید، ششم آیات نبی میبره دستات محکم میکنه، سه شما جواب میدن. اما خدا را انتقامش با فرستادن میکروب زهرآلود سرطان، با فرستادن میکروب زهرآلود قند ساخت دیابت، با فرستادن میکروب زهرآلود فشار خون، با فرستادن میکروب زهرآلود جراحت معده میسازد حیات ما را تمام. این همون خدا را فرمان کرد. بنابراین عزیزان من این فراموش کنید. چی میگوید خدا؟ دخترات میگوید، زنات میگوید که رویمال بندن. خواهرای عزیز، بستن رویمال، پوشیدن کرتی آستیندار، این فرمان من نیست، ایشان نوردین نیست. این فرمان ایشان مولا خلیفه برهان‌الدین نیست. این فرمان همون خدایست که خواهرای زیبا شما را از دو قطره آب آفرید، شما را در رحم مادر صورت زیبای مادری داد، دختری داد، شما را بعدی به دنیا آوردن، در نزد پدر و مادر عزیز کرد، در نزد شوهر عزیز کرد، در نزد فرزند عزیز حرمت کرد. ان همون خدا را فرمان شد. خواهی اجرا میکنه، خواهی نمیکنه، فهمیده و یدنین علیهن من جلابیبهن. جلباب مفسرین کرام میگن همون لباس را میگوین که بدنی خواهر اسلامی ما رو میپوشاند، که امروز به نام رویمال است یا به نام پلاش کندی میگم. خواهرای عزیز، بنابر وقتی که شما در خانه هستید میتوانید با رویمالچی خورد گردید، میتوانید با کرتی آستینگل پیش پدر و مادر و شوهر رانده باشید، اما وقتی که از دروازه خانه بیرون میبرایید، به کار میروید یا به دوکانتان میروید یا به مکتب میروید، شما در فرض است، حکم قطعی خداست که باید رویمال پوشید، باید پلاش پوشید که دست شما را تابند دیده است پنهان دارد. برای چی خدا گفت شما رویمال بندید؟ زنهای مسلمان، برای چی خدا شما را گفت که پلاش پوشید؟ این کمزور. برای چی؟ ذلک ادنی ان یعرفن علی یوزین. خدا گفت این حجاب، این سطر اسلامی سبب حیبت شما، سبب حشمت شما، سبب آبروی شماست. مادرای عزیز، کسی شما رو با این لباس زیبای اسلامی، با لباس حجابی اسلامی که دید، حیبت شما در دل او اوباش پیدا بشود و با شما غیرت گپ زدن و بی‌آدابی کردن نمی‌کند. امروز تمام ماشینایی که بیننده بیاد در راه میستد، پیش همون زنهای نمیزد که سر اینو جمعی کرتی آفتین کرده دارد، پیش عوض میستد. میداند که این با همین فرما به بیرون برامده است، مقصدش شکار کردن مردها. نمه همون مرد خودمون میگوید ماشینش پیش من میکند. اما مادری که رویمال دارد، مادری که فلاش دارد،
در اسلام باید در پهلوی آدمای بسیاری میستد، هیچ شافر پیش رفت نمیستد. در میداند که اسلام این سوار نمیشود. بنابراین خواهرای عزیز، سری لج گشتن، کرتی آستین کلده پوشیدن، این معنای آن دارد که همین کرتی شما مردهای اوباش به سوی خودش دعوت میکنه. لباس هم غلام محمود یک سخن خوب دارد. بعضی لباس ها زبان دارند، گپ میزنند. این همون لباس است که تونوک است، همون لباس است که شفاف است، همون لباس است که تا آستینش یا تا آرینجش لچ است. وقتی که بیرون میبرد همین لباس خود جوانی بلحواس فیراز میکنه، بیا بیا من برای تو اینجا آمده هستم، خیفای من بیا. بنابر باید دختری مسلمان، باید مادری مسلمان وقتی که کوچه میبرد لباس پوشد که نظری جوانها را به خود جلب نکند. بنابر در سوره نورم خداوند چی میگوید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن و یحفظن فروجهن و لا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها. ای زنهای مسلمان، ای دخترای عزیز مسلمان، آخر شما مسلمانه، آخر شما را پدر و مادری با نکاح اسلامی به دنیا آورده، آخر شما را بعد از بالغ شدن و به سن کمال رسیدن باز به نکاح مسلمانی شوهر می‌کرد. این خواهر مسلمان است. همون جوانی که شما را هم میگیرد و این زنی مسلمان گفته شما را میگیرد. بنابراین کدام روز از من پرسیدن که نکاح فامیلی درست است یا نه؟ نکاح دخترای فامیلی. آخر فامیلی من نمیدونم عقیده چی است، اما همین قدر میدونم که امروز دخترای تاجیک ما که رابطی از تو فیض‌آبادی، از تو سمرقندی و یاوانی از فامیلی ها کمی ندارن. کدام پدر دخترش مسلمان تربیت کرد؟ دخترای همه چیزا که استخد و پرسه، کدامش به خدا را وحدانیش باور دارد، کدام به جنت و دوزخش باور دارد، کدامش به ملائکه ها باور دارد، کدامش به دین نشینی روز قیامت باور دارد. یعنی پرسه شما وقتی که باور ندارد، نمیداند، باید برابر است و فامیلی هم برابر است. در اسلام ملت نیست، فامیلی است، اما به وجود خدا باور دارد، به رسالت پیغمبر باور دارد، به جنت و دوزخ باور دارد، به زنده شدن باور دارد. او مانند سیدزاده ها، مانند ایشان ها پارید است. اما دختر ایشان است، دختری مقصوم است، مردن زنده شدن به باور داشت باشه، او فامیلی است. بنابراین جوانایی که شما زن میگیرید یا برادرای عزیزی که شما کلید انتخاب میکنید، پیش از انتخاب کلید اول اون مسلمانی سنجید. دختری تاجیک بودن معنای مسلمان بودن ندارد، دختری رامتی و فیض‌آبادی بودن معنای مسلمان بودن ندارد. من از بسیاری دخترکا وقتی که بچه بودم به اونها رفت آمد داشتم، در مگزین کار میکنم، در دیگرگاه میپرسیدم دختری تاجیک است، درباره زنده شدن روز قیامت میگو که من باور ندارم، افسانه است. درا که وای از پدرش نشنیدم، پدرای عزیز کفی من خفه نشوید. این شب روی دختراتون پرسید که آیا همونها زنده شدن روز قیامت باور دارند؟ آیا همونها جنت و دوزخ باور دارند؟ اگر گویند که ما باور داریم مسلمانیم، خداوند بگه بعد ما رو ما زنده بکنه، مسلمان هستند. و الا گویند که نه ما این صفستاد باور نداریم، از مقدم ما اینو نشنیدیم، از معلم نشنیدیم، از تلویزیون و رادیو نشنیدیم، این خرافات است. داده که فرزندان همش کافر است. این کافی من خاطرتان نبرد روی پرسه. بنابر هر پدر و مادری مسلمان باید بچه دخترش پیش از آن که نگاه میکناند اول از احکام ایمان اونها را سوال کنند که آیا میدانند یا نه. آخر همین یعنی ملاهای نگاه درا میدان از 4 کتاب سر کرده که ایمان چیست؟ ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه و رسوله و الیوم الاخر و القدر خیره و شره. باید اینو دانند. حالا اکثری مردها اینو نمیدانند، حتی برای دانستن کوشش هم نمیکنند. خیال میکنه من مسلمانم، دادا مسلمان همین است. خیال میکنه که مسلمانی همین ختنه است، توی ختنه سوری، توی نکاح هست، مثلا مرد جنازه است 47 سال، خیال میکنه مسلمانی همین. نه، این مسلمانی نیست. برادر عزیز،
باور کنید این حال شما مانند حال کسی است که در کیسه‌اش یک پشک دلار فلسی می‌دارد، قلبکی دلش پر است، یک پشک دلار دارم، خوش خرسند و تسلی می‌دهد. همون روزه که بازار رفت پشک دلارش برآورد که یگان لباس خریدنی شد، دید قلبکی در روش میزند و خجالت میشود. این ایمانش ما و شما اگر از کفاش نشیم مانند یعنی پل قلبکی است. شما باید دنیا آرزو امید مسلمان گفته میگرده، وقتی که بگرد در خانه قبر که بردن داد میفهمه که حکم همون دادر قلبکی است. بنابر پدر و مادر، شوهر باید دخترش زنش از احکام ایمان فهماند. در این باب الحمدلله نوارای بسیاری هست، کتاب ها چاپ شده است، کتاب ها با خط کریلی چاپ شده است، فیته های منطفانی است تا در ماشیناتان کسیته های رقص و بازی و سرود گوش کردن. جوانای عزیز شما مسلمان، این گوش خدا به شما عاریت دادد، اگر از این گوش شما رو میپرسند. اما یک کسیتی قرآن گوش انداز، یک کسیتی امر معروف بود، یک کسیتی گوش انداز که احکام دین تان از باید فهمید. آخر اسلام شما را از کار من نمی کند، کار کنید. فقط در وقتی از کار به خانه آمدن یک نوار مونه، یک کسیتی مونه، احکام اسلام تنکه میشه، چی حلال است در اسلام، چی حرام. خدا از تو چی طلب دارد، پیغمبر از تو چی طلب دارد. ولی اکثر شما ایمانی به ملائکه باور ندارید، در که تا امروز شاید نشنیده. این مقصد من این است که از روی ندانستن تا نشنیدن تا شما باور ندارید. یا جنت دوزخ شاید اکثر ذهنتان نمیگیرد. به خاطر این باز دانستن حتی پیش یک عالم نمیروید پرسید. بنابر دخترکایی که تاجیکن کدام ملت باشند، اگر این 7 رکن ایمان نداند ویم برابر است همون فامیلی هم برابر است، ویم برابر است همون عروس نکله هم برابر است، در نکاح درست نشدن. بنابر خواهرای عزیز، خداوند در این آیه ما چی میگه؟ پیغمبر بگو برای زنهای مسلمان وقتی که به کوچه میبرایند، وقتی که به کار میروند، وقتی که به خواندن میروند، به دانشکده ها پیش پای خود نگاه کنند. یغضضن من ابصارهن، یعنی با چشم خود هر کجا مردهای بیگانه، جوانهای بیگانه رو تماشا میکنند، پیش پاشان نگاه کرده روند، همون جای لازم است همونجا رو نگاه کنند. با شهوت به مرد بیگانه، به جوان بیگانه نگاه نکنند. یغضضن من ابصارهن و یحفظن فروجهن، شرمگاه های خود از حرام نگه دارند، یعنی غیر شوهر خود با مردی بیگانه هم صحبت نشوند، با مردی بیگانه الفت نشوند، با مردی بیگانه نزدیک نشوند. خداوند تاکید میکنه که زنی مسلمان باید با مردی بیگانه دو به دو، تنها به تنها صحبت نکند. اگر چی بچی خاله شد، اگر چی بچی همپش و همکی شد، شریعت این حرام کرده. آره قطعی پدرت باشی میلیش، قطعی شوهرت باشی میلیش، بچی خالت که آمد السلام علیکم و احوال پرسش کن. اما همونجا ده هم دست به دست زیارت کردن و شریعت مان کردن. خواهرای عزیز، امروز یک وبایی که بالای شما آمده است، این دست به دست زیارت کردن است. همکار با همکار دست به دست زیارت میکند، همسایه با همسایه دست به دست زیارت میکند، با بچی خاله و دختر دست به دست زیارت. مگر همین از اسلام است؟ خواهرای عزیز، این از اسلام نیست. زنی مسلمان آدابش این است که وقتی که بچی امکی شد، بچی خاله شد یا هیور شد، میگه خانه السلام علیکم، میگه دستاش پیشی برگیرد با حجاب اسلامی و علیکم السلام گفته از احوالش پرسد. اگر خانهش مردینه باشد او رو مهمان کند، مردینه نباشد حق خانه برآوردن ندارد. این از حکم اسلامی. به خاطر آن نه که اسلام نسبت به آدم ها بدگمان است، نه عزیزان من، به خاطر پیشگیری از فتنه هستی. آخر همین مرد و زنی بیگانه که در نکاح روا که در یک جا جمع شد، خواهی نخواهی شیطان بیره همه کنند. نزد من یک ایال قطعی شوهرش آمد، باور کنید عزیزان من،
من قشلاق شم نگویم یکی به خاطر ایزا نکشن بسته نام قشلاق شده نمیگویم. آمد جوان خودش خیلی باعصبی آب دیدش از غضب ریختی است. حمزه با عایشه گفت همیشه شوهر من نصیحت کن 2 روز است از زارکنی رو از پاسبانی رو مردم. چی گفت شده؟ جوان از غضب خوش نگاه داشتن گفت که با عایشه بدبختی یزدان گفت 3 خواهر وقتی رسیده است. یزد خودم 2 یزدان در یک دام زندگی میکنن. یزدهای مایدکی رسیه کار کنی رفتن بدبختی در میده هر 3 خواهران وقتی رسیده است. من اکوی بکشم من دیگر شرمندگی رو کجا ببرم؟ همه میدان میکنم. زنش داره بکناخته این ویار این بکشم من خودش در تشویش من در بلا بمونم. باهایشان نصیحت که من عزیزم من ببینه یزنه را شریعت برای چی یزنه را با قشنگون اجازت نمیده دست به دست سلام کردن شد. شریعت برای چی دختری عمکی و دختری خاله را به بچی و به عمکی و به بچی خالی اجازت نمیده دست به خاطر انعنیم رو. پیغمبر خدا میگن لعن یطعن فی رأس احدکم بمخیط من حدید ایسر له من ان یمس امرأة لا تحل له. رواه ترمذی. خواهرای عزیز گوش اندازه پیغمبر خدا میگه اگر شما با دست خود دست یک زن نامحرم اگر کفید و سلام کنه اسی بچی همگی نامحرم برای شما خواهرای عزیز. بچی خاله نامحرم برای شما خواهرای عزیز. بچی نوایی نامحرم است برای شما خواهرای عزیز. همسین و همکار نامحرم است برای شما خواهرای عزیز. اگر دست به دست سلام میکنه پیغمبر خدا میگه این گناهش وزنین‌تر است هلاکت آورتر است از این که در سر شما با گلمیخ آهنین زنن. در فرقی زنن یک گلمیخ کتی زنن یک میخی کلا زنن چطور بشه حاضر معلوم است که داد زدن جانت میبرو. عذاب دست به دست زیارت کردن از این وزن‌تر است. و خواهرای عزیز شما این از اسلام نیست. حضرت عایشه مادر مومن ها میشد با صحابه های رسول اکرم وقتی که صحبت میکرد از پس پرده صحبت میکرد دست به دست صحبت نمیکردم. من مادر شما بودم. آخر شما این دست به دست زیارت کردن از کی یاد گرفته؟ مگر از تلویزیون یاد نگرفته؟ مگر تلویزیون دشمن شما نیست؟ همون تلویزیون نیست که شما را به حیا کرد. همون تلویزیون نیست که دختری تاجیک فاحشه کرد. همون تلویزیون نیست که دختری تاجیک شمپان اسکی نوش کرد. همون تلویزیون نیست که دختری تاجیک والله شوهرش دخموجه این کرد. همون تلویزیون همین هم از آقای یاد نگرفته. امروز توی نیست. امروز دل نجده نیست که دخترای تاجیک شمپان اسکی نموشن و یا شمپان اسکی این عرق نموشن. و این دختری تاجیکی نکاحش باید درست کرد و نکاح ندارد. کدام دختری تاجیکی که شمپان اسکی می نوشد پای نکاح ندارد. اگر شوهر داشت باشد و این نکاح با شوهرش بریده است برای که همون شمپان رو حلال می داند و این نکاحش با شوهرش بریدگی است زندگیشان حرام است و زنا است. دوانای عزیز این صحبت فراموش نکنه. این حکم خدا از ما به شما دادن. اگر فاطمه دختری پیغمبر خدا با خیشای حضرت علی دست به دست زیارت میکردن مگر فاطمه با همسایه هاش دست به دست زیارت میکردن؟ از کجا یاد گرفته؟ با خواهرای عزیز اینش در خانه‌تان وقتی که خیشاتان مهمان میبیاد آخر دستا پیشی من خوش آمدید بیا همه کفایه میکنه. چی ضرورت دست رو دراز میکنه با او سلام میکنه؟ چی ضرورت دارد؟ امروز هرچی زنا فاحشگی رواج گرفت از همین دست به دست زیارت کردن. شاعر یک شعر دارد نظرتون و ابتسامتون و کلام و سلام و موعد و لقا. ببینید دختری خالق یک بار رو پرو میشه چشمش به چشمش میقاطه تاق میزنه در دین تام یازدهم پیدا میشه دست بدین دختری توی میکش رو بلایده این باشه این شیطان اینو میگه این بچی توی ده بوزی بالا بلایده عیشوی خودی باید ساستره این خواهی نخواهی شیطان پیدا میکنه.
بعد این صاحب احوال پرسه مگه دختر تمای چه حال داری نازی درستی و کلام. بعد این یه روز کسی دیگه که با خود السلام علیکم دستی می قبی و دستی که جمعانی دستی زن مر به دیگر زهدهای پیروزی مونیست دارا به دیگر جذب میشه وقت من دست که رسید گرمی وای دست بدین این میزند گرمی این دردینی وای میزند یک باره چشمای سفید بخیدن این دستی این های دستی شوی خودم فرد داشتن خیال میکنی که دیگه جاش هم فرد داره با و ابتسامتون و سلام و موعد و لقاء. ما سالی بعد این که نزدیکتر شد و میگه دکتر تقای فلان رو بیام من ماشین خدمه میادم در تماشا رو مگزین همین خیلی کار تمام. مگر هم تو نیست؟ مگر همین خواهرای ما در کجا با همین فکر نمیکنن؟ بنابر بخاطر همین پیشگیریش اسلام حرام کرده است که رسول اکرم میگه لا یخلون رجل بامرأة الا وکان الشیطان ثالثهما. یک مرد که یک زن که یک جایی شد حتما شیطان سوم شود. شیطان میانه رو میشه مانند زنای دلال فاحشه‌خانه دارن مردکار و زنکار جمع میکنند شیطان حکم همون دلال دارد میانه رو میشد اینها رو به دیگر نزدیک میکند میشد آینه کلید میشود ناموس شوهرش پایمال میشود حدود خدا تجاوز کرده شده. بنابر خواهرای عزیز من چند بار از سخت میگویم چند بار از تأکید میکنم از بالای منبر تأکید کردم از محفل های توی و مولود ها تأکید کردم که دست به دست سلام کردن خواهرای عزیز ترک کنیدم بس کنیدم. آخر مادرای ما مادر کلانای ما خدا رحمت کنه اگر یکان خیشش خازم می آمد دستا پیش پر سلام میکرد احوال پرسش بگه هم با دست دراز کرده سلام نمیکرد. اگر نمادا سلام میکرد اون مادرای ایماندار بودن آستینی کشال داشت آستینش دست دردون آستینش بگاواد همتون نبود مگر مادرای شما همتون نبود چون برموتان سیاه میکنه همون دختراتان نمیگه. من خودم به همین عمر جوانی بسیاری مادران دیدم که دعوت زیارت دست دوری آستین میدونارد آستینش خیلی زیارت میکنن. این چی مصیبت است امروز دختری دادی زنی مسلمان شوهر دارد دست خیلی دست بغل با یک مرد بیگانه زیارت اینم کم بود. امروز با پری روش در پری روی آشنایی شوش میمونن. اگر دیرجدین آشنایی شوش روید این شوی دیوز هم زنش فضا میکنه دوخی فرانسوز که میزنه برای وقتی تبریک کنید و سلام میکنه با روش دفاری روی شوی آشنای شوش نمونن. من دیوسی رو ببینید مگر همین مسلمان است؟ مگر اسلام قرآنی همین است؟ مگر اسلام محمدی همین است؟ این اسلام اسلام اروپایی است. این اسلام اسلام امریکایی. این اسلام اسلامی روس هاست که میخواهند شما رو به هوای اسلام فریب کنند. این اسلام اسلامی مسلمانی نیست. خداوند در قرآن زنهای مسلمان امر میکند. چی امر میکند؟ یدنین علیهن من جلابیبهن و یضربن بخمرهن علی جنوبهن ولا یبدین زینتهن الا لبعولتهن او آبائهن او آباء بعولتهن. خدا میگه زنی مسلمان تو زیبایی داری تو زبان شیرین داری تو موی سری چون مشک سفید خوشرو سیاه خوشرو داری تو زبانی فارم و شیرین داری. این زیبایی در برای شوهر رو صرف کنید. بنابر خواهرای عزیز شما در پیش شوهرتون هر قدر که زیبایی دانم صرف کنه حلال است. هر قدر لباس شفاف تنوب بپوشه پیش شوهرتان حلال است. هر قدر خوشبویی بکنه اسبابای زیور پیش شوهرتان حلال است. سریزش هم که کرده کرکی آستین کلته هم که پوشه پیش شوهرتان حلال است. پیش پدرتان حلال است. پیش برادرتان حلال است. پیش خسورتان حلال است. اما دیگرش نه بیرون که برآمدی از بالای کرته کمزون پوش بیرون که برآمدی بالای سرت روی ماه پرتا. خواهرای عزیز والله همین روز روی ماه شما را آنقدر حسنتان زائد میکند که مانند ماه در فضای بیکنای آسمان هرچی خواهرای ما رو بیقدر کرد
نرخ دختری تاجیک 3 میشد کفنش به خواهر عزیز یک چیز دست و نیاش آمدن بچه ها خوشن اگر باید ایشان چاپین خطا میگن باشین سوار ساعت 7:33 میکنن از 3 مردانش هم میابد دختری تاجیک نرخش که باید مادر است 3 سامانی شده یک شبوش 3 سامانی به خاطر چی؟ به خاطر انمی بی حیاتش هست به خاطر انمی بی آدابش هست و به خواهرای عزیز وقتی که دختر موافق شرع به سن 9 سالگی رسید باید که او پدر و مادرش باباش او را تاکید کنند رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نشسته بودند همراه با همسر زیبای خود عایشه قیسندرشان از در آمد اسما اختر ابوبکر اسماء زان التقین اسمایی که در سفر هجرت جانسپار پیغمبر خدا و ابوبکر بود اسمایی که به خاطر رسول خدا و ابوبکر شده میانمند خودش پاره کرد و به حدی لینچه خوراکی رسول اکرم باز که در اسلام به نام ذات النطاقین تا قیامت نامش باقی بود وقتی که پیش پیغمبر خدا آمد کرتاش تلوک وقتی که من تلوک میگم خواهر عزیز این شیفانه امروزه نه اینا شیفانه اینا لعنت خدا هست این کامبختای امروزه نه شاید تلوک گفتگی من معنای بخمل امروزه رو دارد معنای ویور امروزه رو دارد تنش بخمل کرتی بخمل در آمد عادتا بخملای ملایم باشد یعنی اعضاهای حساسی زن نمایان میشد دنبش یا که مثلا پیشی بروش نمایان شد چشم رسول اکرم افتی حضرت از قیسینگرشان رو گرداندن پشت گرداندن پشت به سوی قیسینگرشان کردن گفتن ناراحت شدن یا اسماء ان المرأة اذا بلغت المحيض لم يصلح ان يرى منها الا هذا و هذا رواه الترمذی گفتن اسما گفتن دختری خوب وقتی که دخترچه به سن بلاغت که رسید 12 ساله شد 13 ساله شد دیگر باید غیر از رو و دست و پاش دیگر جاش دیدم درست نیست گفتم تو برای من گفتن قیسندل بشی اما من ده هم شریعت اجازت نمیدید که من پیشی بری تو را یا رانای تو را یا اینچی دستی تو رو تا آرین لچ بیمون گفتن تو بینه در بدای سمای همین حدیث هست خدا رحمت المعلف اون نبیت که این کرته های تنوک اونها مانند تنوک امروزه نبود ربا خواهرای عزیز شما را اسلام من نمیکند از کار کردن از خواندن روید کار کنید روید خوانید کلام استعداد خوب در دانشگاه داخل شوید زندگی دان ضرورت افتر بازار روید لیکن با آداب اسلام پلش پوشید روی ما بندید روید کارتون بود کنید بعد از آن به خانه برید اما در وقتی گفتگو با مردی بیگانه قرآن به شما چی تعلیم میدهد خواهرای عزیز قرآن میگوید که چیز برخواتون برمده باید زنی مسلمان با مردی بیگانه با آوازی دخل با آوازی درشت صحبت کند نه وقتی که با مردی بیگانه صحبت لازم شود باید قواق گیراندی با درشتی صحبت کنه این حکم خدا هست فلا یخضعن بالقول نمایت کلمه خدا میگه که فلا یخضعن بالقول برای مرد بیگانه زبان شیرین و ملایم که باید زنی مسلمان صحبت نکنه این زبان شیرین شما برای شوهرتان است برای فرزندتان است برای آقاتان است این تبسم شما برای شوهرتان است و مردی بیگانه خواب و فروشنده است خواب و خریدار است وقتی که گپ میزنید خواهتان گرانده یا نگوید اما چیزی در کاری نگوید گپ دیگر ناز و کرشمه کرده تبسم کرده به او صحبت نکنید این خدا به شما اجازه نمیده فلا تخضعن له بالقول و بخارای عزیز این حکم همون اسلام است شما پیروی از او دارید
خداوند برای شما اگر در این دنیا حیا داشته باشید، در این دنیا با قانون اسلام زندگی کنید، شوهراتان حرمت کنید، لباس اسلامی پوشید، نقاب نه، لباس اسلامی روی ما فقط، روتان کشاده باشد میلوش، دستاتان کشاده باشد میلوش. وقتی که ما حجاب بگیم در حال رو کلانه دریاتان نبیاد. وقتی که شما با این آداب اسلامی در این دنیا زندگی کنید، خداوند فردا شما را در جنت در بستان سرایش جای می‌دهد. آرای عزیز، دنیا را حیاتش جوانیش هم پیری دارد، دنیا را حیاتش شادیش هم غم دارد، تن صحتیش بیماری دارد، بایگریش کم بغلی دارد، حیاتش آخر مرگ دارد. این از حیات دنیا. اما فقط بعد از این که از این عالم پیشگاه خدا میروید، قرارگاه شما وقتی که ایمانی به خدا داشتید، وقتی که شوهراتان حرمت میکردید، وقتی که نمازاتان خانه، بستان سرای جنت جای شماست. پیغمبر خدا را حضرت ام سلمه پرسید که یا رسول الله، نساء الدنیا خیر ام الحور العین؟ پیغمبر خدا گفتند وقتی که ما به پیشگاه خدا میرویم، جنت میدراییم کداممان ایمان داشتیم و عمل صالح داشتیم، بهش میدراییم همراه با شوهرای خود، ما خوشرو هستیم یا اینکه فورای بهشتی که قرآن صفتشان میکنند. آزم که هست و هر حال با رشکش نبیاد تا در آمدن جنت این رشک، وقتی که جنت در آمدن رشک از بین میره. رسول اکرم گفتن که نساء الدنیا افضل من الحور العین كفضل الظاهرة على الباطنه. ام سلمه گفتن زنهای دنیا وقتی که بهش میرن آنقدر خوشرو و زیبا و خوشبو میشوند که مانند فرق کردن استر از عوره است. ببینی استر چیت است؟ ستین است. عوره کامبخت است و اشتفکه است و چیزای قیمت است. چگونه فرق دارد از عوره؟ اگر در بهشت زنهای دنیا در حسن و در زیبایی و در زبان شیری و در لطافت از حورهای بهشتی مانند این فرق دارد. ثانی پرسیدن یا رسول سببش چی؟ حضرت گفتن بصلاتهن و صیامهن و طاعتهن لله و لازواجهن. بخاطر اینکه این زنها، این خواهرای عزیز ما که آن صدای منو شنیده، اینها در دنیا نماز خواندند، رمضان مبارک به پاکی گرفتند، حکم خدا را در حیاتشان تطبیق کردند، یعنی سریله چه کرتی آستین کلتک نکشتند، شوهراشان حرمت کردند. به خاطر این خدمتاشان خداوند اونها را در جنت آنقدر زیبایی میدهد که مانند ماه و ستاره است. ماه در آسمان چگونه روشن و زیبا میتواند ستاره میدهد و خیره، اینها مانند ماه هم حورهای بهشتی که قرآن اونها را با این زیبایی وصف میکند که انهن الیاقوت والمرجان، در پیش اینها مانند ستاره است. و خواهرای عزیز، این از جایی که شما را انتظار است بعد از 40 سال و 50 سال عمرتان. اگر شما در این دنیا فرزندای خوب تربیت کنید، شوهراتان حرمت کنید، نسبت به شوهراتان گپگردانی نکنید، نسبت به شوهراتان زبان درازی نکنید، خداوند شما را در بستان سرای جنت جای می‌دهد. حدیث امام بخاری، پیغمبر خدا میگه ولقاب قوس احدکم فی الجنه خیر من الدنیا و ما فیها ولنصیفها على راسها خیر من الدنیا و ما فیها. رواه البخاری. یک روی مالی که خداوند برای شما خواهرای عزیز در بهشت آماده کرده است، قیمت تمام دنیا رو بایگریش به اون نمیرسد. همه پول دنیا رو جمع کنید، یک روی مال بهشتی نمیرسد قیمتش در یک روی مال. چه جای کرته ها؟ پیغمبر خدا گفتن 70 قبط زنهای بهشتی کرته میپوشند، وزن یک برگ گلی سلطر دارد. اون برگ سلطر چی نازک است، 70 قبطش چین یک برگ وزن دارد، چین یک برگ قفصی دارد. در که اون کرته ها را
دبی نه، کارخانه های یپان نه، امریکا نه، کارخانه های خالق اروپا و ترکیه و دبی ساختگی است، کارخانه های قدرت پروردگار. بنابراین خواهرای عزیز نمازات را بخوانید. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند شب معراج یک گروه از زنهای امت خود دیدم. پیغمبر خدا در شب معراج هم جنت دیدم با زیبایی‌هاش، هم دوزخ دیدم با عذاب‌هاش. بنابراین رسول اکرم دلالند، ما و شما را به دنیا دعوت میکنند، از دوزخ میترسانند. مانندگی یک کس میره مال شما رو میبیند، دست قطعی به چشمش میبینه، ثانیه آمده با پیش خریداران رو تعریف میکنه. پیغمبرم اول جنت رفت دید، ثانیه برای ما زیباییش بیان کرد. دوزخ دهشت شدید، بعد ما را آمده از بین ترساند. حضرت گفتند در شب معراج یک گروهی از زنهای امت میدیدم که معلقتون بشعورها، از موهاشان در سیم چنگکای دوزخ آویزان، موی سرش گره کردگی در چنگک انداختگی. چنگکی میدونه قصاب پوش آویزان بکنه، از موی سر آویزان، از پایان علاو در گرفتی ایستاده است، بدن او مانند بلان بارین جرق سوختی ایستاده است، داد و فریاد جان بلند شده ایستاده است، فریاد میکشند، داد میزنند، اما امروز فریاد رس نیست. کامراهای دهشتناکی دوزخ به فریاد رس نیست، آنان در کامراهای ششم و کگبه کسی به فریاد نمیرسد، اونجا فریاد رس نیست. لا يموت فيها ولا يحيا لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. قرآن بگوید. جبرئیل میگه من نشان داد، دلم برای اینها سوخت. پیغمبر خدا رحمدل بودن، اگر دلم سوخت گفتم جبرئیل اینا کی هستند؟ کی هستند این عذاب جانگداز گرفتار کیا هستند؟ جبرئیل گفت یا رسول الله اینها زنهای امتی تو هستند که لا یسترن شعورهن من الاجانب. همون زنهای هستند که موی سری خدا از مردهای بیگانه پنهان نکردند. ببینه خواهرای عزیز، موی سر ششانه کرده، شنفون قطع شوش به خودش زیباگی حساب کرده، کوچه برآورد. جوانای شهوت پرست و بوالهوس تماشا کردند. ان همون زنهاست که دنیا در موی سرشان در پیش مردای بیگانه لچ میکردن میکشتن. این از عذاب، این از عذاب. و ما خواهران شما طاقت این عذاب ندارید. خواهی که از آن عذاب جانگداز رهایی یابه، این روز روی مال بنده. خواهی که از آن عذاب جانگداز رهایی یابه، امروز 5 وقت نماز تا بخوانه، شوهراتان حرمت کنه، زیرا که شوهر برای شما هم جنت است و هم دوزخ. خواهرای عزیز، خانم پیش پیغمبر خدا آمد، گفت یا رسول الله با من بگو از همه بزرگتر بالای زن در حق کیست؟ حضرت گفتن از همه بزرگتر در بالای زن این حق شوهر است. حق شوهر. ببینید اسلام تا بکان حق شما را خواهرای عزیز برای پاکیزگی تا برای نجات تا اهمیت میده. شما را از خاندان من نمیکنه، باز میگویم شما را در خانه زندانی نمیکند. شما را اسلام اجازت داده است برای کار کنه، برای خانه. ان الله اذن لکن ان تخرجن لحوائجکن. پیغمبر خدا در حدیث بخاری مسلم گفتم، اما شما آداب اسلامی را رعایت کنید. پدرای عزیز، نگویه که زمان هم تو شده است دیگر دختران گپامان نمیگیرند. شوهرای عزیز، نگویه که زمان بیکار شد دیگه زمان گپامان نمیگیرند. دروغ است این گپ. منم زن دارم، چون زنی من گپ نمیگیرم. منم الحمدلله 8 دختر دارم، چون دختری من اطفالم بیرون نمیبرم، چون دختری من روی مالچه نمیبندد. امراتایی رفت وای ملا خلیفان زن دارد، دختر دارد. بحرالله هم دختر دارد، زن دارد، چون در شهر زندگی نکند، در سیب زندگی نکند، چون دختری من روی مال نمیبندد.
شما خودتان اصلا ایمان ندارید، شما خودتان اصلا غیرت ندارید، شما خودتان اصلا از عذاب خدا نمیترسید. باور کنید شما شوخی میفهمید. همون روزه که در بستر بیماری خواب رفتی حضرت عزرائیل که من کافی آهنین خود برای کشیدن جان کشیدن و جان در حلقه گروه آمد که پرده‌ها کشاده شد، ملائکه های عذاب دیدی انملک میفهمیگی دیر شده کن دیر باشه. مسلمان شما دکترش گفته نمیگیرد، چون دکتری من گفته نمیگیرد. مهمانبای خدا رحمتونه در درون نشان زندگی میکرد. در وقتهای سختی حکومت سنتی بود دخترش مکتب نخواندن، به همون هم گذشت تا هم معلمای زبان یابد دخترش مکتب نمیرفت. یک دختر داشت ارکه بود با وجود همین روی مالش از کودکی تا امروز دفترش نپرتوند. شما خودتان ایمان ندارید، شما خودتان عقیده ندارید، شما خودتان غیرت ندارید. خدا را عزیزه بخشید لیکن ندارید شما این غیرت هست. و شما موافق پیغمبر خدا رو گفته دیوس است. دیوس جنت نمیدرد. دیوس کیست؟ دیوس هو الذی یقر السوء فی اهله. پیغمبر خدا گفتن که دیوس کی است یا رسول الله؟ دیوس کسی است که دخترش میبیند به حیاست، دخترش میبیند با مردای بیگانه صحبت میکند، دخترش میبیند کنیلوش میگردد، دخترش میبیند آستین کالتی میپوشد، هیچی نمیگوید، پروا ندارد. این دیوس میگوید. دیوس جنت نمیدارد. خداوند جنت زیبایی‌هاش که آفرید در پشتاق شب بالای پاشنه نوشته یک خط الکترونیک که با میگیرد با خطای کلانی الکترونی نوشت چی؟ انت حرامون علی دیوس. حرام است در دیوس. و عزیزان من، پدرای عزیز، شوهرای گرامی، حال هم فرصت است، دیر نشده است. دری توبه بروی شما خشاده است. میتوان از همه روزا تا این روز دختراتان چقدر گشته باشد، تا این روز زناتان چقدر گشته باشد، میل از همه روز هم شما را به اصلاح کنید، اونها را نصیحت کنید. انشاءالله خداوند گناه شما را میگذارد. در که خدای مهربان است به شما خطاب دارد. اعوذ بالله من الشیطان و توبوا الی الله جمیعا ایها المؤمنون. ای مومنان حالا فرصت دارید بازگشتی به سوی خدا کنید، بازگشت کنید. من شما را خدا میگه قبول میکنم، من قبول میکنم. هزار گناهکار باشی، هزار کمبودی کرده باشی، هزار جنایت کرده باشی، همین روز از صدق پشیمان شو. خدایا من توبه کردم، من تو را قبول میکنم، من گناهت میگذارم. تو مادری از مادر نمتوانده شدی که بار بیگناه میشی. دست من یک پاری نبود. پیش از آن که به جمعه می برآمدم دو دختر رفتن با حجاب اسلامی. بعد از آن که احوالشان پرسیدم یکیش گفت که باهایشان همین گرامی من پیش شما توبه کنی آمده است. منو چی گناه دارن توبه بکن؟ توبه رو پیشگاه خدا دکده. ثانی با گریه کرده به دیدش تازه که باهایشان گفت من نکنم، از شما پنهان میدارم، من از خدا پنهان داشته نمیدانم. من یک عیال فاحش هستم بود. من شاید به 20 کسی 100 کس رسیدگی باشم بود، اما من امروز پشیمان شدم. من از کسیتی شما یک بار در باب زنا شنیدم، شرمندگی و عذاب زنا را از همون من شما خواب نمیبرد. تو پیش شما بیام و در پیش شما توبه کنم. شما به من بگید که خدا گناه من بگذارد. از من افلاس‌تر گفت شاید در تاجیکستان دختر نباشد، اما من از عذاب خدا میترسم. من طاقت عذاب خدا ندارم، من توبه کنم خدا گناه من نمیگذارد. باور کنید از سخن او خواهر آب دیدی منم برآمد. من خواهری عزیز و خدا شاهد است این روز جمعه است. اگر این سخنی تو از صدق دل باشد، از تحت دل باشد، خداوند تو رو مانند نو از مادر تولد شدگی بارید بیگناه هستی. همه اون گناه های تو گویان نیست. اکنون تو تولد شدی خود این جانب اصلاح کن مادر. از اون گناه ها دیگر یاد نکن، فقط شبها گریه کن، گاه بس دیگر یاد شب نکن. خدا تا بره. بنابراین عزیزان من، خدای مهربان دارید. خداوند در قرآن با آیه های فراوان شما را خطاب میکند. بیایید من خدای هستم که توبه را قبول میکنم. ان الله یبسط یده باللیل. خداوند شبها دست رحمت شد، بال رحمت شد دراز میکنه در شب.
بعد از شام برای کسانی که روزانه گناه کردن، روزانه تشویش روزگار گناه کردن، شب آمدن پشیمان شدن، خداوند دست رحمت چه دراز میکنه، بندی من بیا توبه که من تو رو قبول میکنم، بیا توبه که من گناه تو میکنم. تو خدای مهربان داری و بخارای عزیز، خداوند شما را بختیار، خداوند شما را صاحب جنت کنه، خداوند شما را زندگی خوش با شوهرات را نصیب کنه، خداوند شما را مادر کند مانند فاطمه بارید، مانند عایشه بارید، فخر اسلام باشید. خداوند شما را مادر کند و جامعه ما مانند حسن حسین فرزند تربیه کردید. خداوند شما را مادر کند که مانند زنهای زمان رسول اکرم دیگر دوگانه هاتان دیگر همسایه هاتان نصیحت کنید، مانند خدا صالح کنید. اکنون من صحبت خود در اینجا به پایان میرسانم، زیرا که هوا هم گرم شد. میخواهم به مردها هم که صحبت کنم. مردهای عزیز، جوانای خوب، شما هم زناتان رو دوست دارید. آره، زن در پیشگاه خدا برای شما خیلی مسئول است، اما شما هم در پیشگاه خدا برای خانماتان مسئول است. شما هم زنهاتان رو دوست دارید، شما هم نسبت به زنهاتان مهربان و زبان شیرین باشید. شما هم هر چیزی که دارید از ثروت و بایگری، از زبان شیرین برای شوهراتان، برای خانماتان صرف کنید. بنابراین دادرای عزیز، زینهار زناتان حقارت نکنید، زینهار به سوی زنهاتان با قواقی گیرانده و با زبان درشت صحبت نکنید. پیغمبر خدا میگه تبسم مسلمان بر روی برادری مسلمان است، این حسنه است، این صدقه است. که بهترین صدقه این است که شما با عروستان، با خانمتان تبسم بکنید، زبان شیرین داشته باشید. بنابراین خدا دوست نمی‌دارد مردی را که بد اخلاق نسبت به خانش باشد، بد اخلاق نسبت به زنش باشد. پیغمبر خدا گفت من پیغمبر شما هستم، هرگز همسرای خود حقارت نکردم، هرگز زنهای خود من دشنام ندادم، هرگز با زنهای خود معامله بد نکردم. بنابراین شما مردای عزیز، خواهی که بهترین مسلمان شوید، خواهی که بهترین اهل ایمان شوید، با زناتان کشاده چهره باشید، مهربان باشید، با نوازش باشید، سخاوت پاشه باشید. هر چیز زناتان میخواهد امکانیت داشته باشید، برایشان آماده کنید. جوانان عزیز، خصوصا شما ماشین سواران بیگاهی که از کار میبیایید، یک دسته خود خرید برید بیگاه خانماتان رو تبریک کنید. یک خوشبویی است یا یک شیرینی خوشبویی است بیارید خانماتان و عروساتان رو تحفه کنید. این سبب زیادتی محبت میشود. پیغمبر خدا میگه خیرکم لاهلی و انا خیرکم لاهلی. بهترین مرد همون مرد است که با همسرش، با خانمش، با دخترش، با خواهر و عمش فایده آور بودن برای مردم آنجاست. مانند این ماه شعبان، ماه فایده آور، ماه برکت و خیر برای کسانی است که در این ماه بازگشت به سوی خدا می‌کنند. از این سبب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که ماه مبارک شعبان داخل میشد، که حدیث ابی امامه است، حضرت می‌فرمودند ایها الناس، ای مردمان، ماه شعبان بر شما داخل شد، شما دلهاتان از کینه و عداوت، از حسد یکدیگر پاک کنید و احسنوا نیتکم فیه، نیتهاتان خالص برای خدا کنید. یعنی پیغمبر ما را تاکید میکرد که ماه شعبان دا اگر با کسی قهری باشیم، آشتی شویم، نسبتی کسی در دلمان کینه و عداوت داشته باشیم، از خود خارج کنیم، تا اینکه با قلب پاکیزه رمضان مبارک چی پیشواز گیریم. طهروا انفسکم و احسنوا نیتکم فیه، در روایت آمده است. پیغمبر بزرگوار ماه شعبانه اکثرش روزه می داشتند،
به خاطر چی؟ به خاطر آنکه در آستانه رمضان قرار داشت. روایتی هم هست که امام نسائی روایت میکنند پیغمبر خدا هیچ ماه مثل شعبان زیاد روزه نمی گرفتند. البته رسول اکرم فقط ماه مبارک رمضان پر روزه می داشتند، دیگر هیچ ماه سال حضرت یک ماه پر نگرفتند. حالا بعضی ها که 3 ماه روزه میگیرند یا سال دراز روزه میگیرند، اصلا این روزه رسول اکرم نیست. خوب خداوند اجر بندگان نیکوکارش ضایع نمیکند، اما روزه‌ای که ما خواهیم موافق به سنت پیغمبر بزرگوار گیریم همین است که رسول اکرم فقط رمضان یک ماه پر روزه می داشتند و ما را هم امر به روزه گرفتن کردند. دیگر ماه‌های سال خواه او رجب باشد، خواه ربیع الاول و ربیع الثانی باشد، خواه جمادی الاولی خواه محرم باشد، حضرت بعض روزهاش روزه میگیرند و اکثرش افطار میکردند. مثلا دوشنبه پنجشنبه میگرفتند، میانی ماه میگرفتند 3 و 4 و 15، اما تو یک باره 10 روز و 15 روز یک کش نمیگرفتند به ترتیب. در بین این ماه ها اما ماه مبارک شعبان حضرت اکثرش روزه میگرفتند. حدیث امام مسلم است که وکان صلی الله علیه و سلم یصوم شعبان اکثره و فی روایت یصوم شعبان الا کله الا قلیلا، یا روایت امام دیگر. یعنی حضرت ماه شعبان اکثرش روزه میگرفتند. شخصی از صحابه پرسیدند که یا رسول الله ما میبینیم شما هیچ ماه مثل شعبان زیاد روزه نگرفتید و نمیگیرید هم، برای چی؟ حضرت ذاک شهر یغفل الناس عنه بین رجب و رمضان. این ماه گفتن ماه پربرکت است، ماهی است که مردم فضیلت این ماه نمیدانند. این ماه در پیشگاه خدا چی قدر دارد، چی مقام دارد، این ماه چی شبهای پرفیض و برکت دارد، مردم نمیدانند. این ماه بین رجب بین شعب رمضان واقع است. این ماهی است که ترفع الاعمال الى رب العالمین، عملهای ما و شما بندگان به پیشگاه خدا پیشنهاد کرده می شود. یعنی این ماهی پیشنهاد کردن است فرافکن به خاطر هر کدام ما و شما به کنسلر پروردگار است. بنابر رسول اکرم گفتند و احب ان یعرض عملی و انا صائم. دوست می‌دارم که وقتی که روی خطی روزانه کارهای من به پیشگاه خدا پیشنهاد شود، همان روز من روزدار باشم. بنابر رسول اکرم شعبان 15 اول چه روزه می‌گرفتند، اما 15 آخر نه اجازه نداده. حضرت اذا انتصف شعبان فلا تصوموا، وقتی که شعبان از نصف گذشت دیگر شما روزه نداره. گفتند برای رمضان خودتان آماده کنید، برای رمضان خودتان تقویت کنید، برای خودتان قوت حاصل کنید تا رمضان به حضور دل با قوت با یک نشاط تازه روزه گیرید. مگر کسانی که دوشنبه و پنجشنبه وظیفه داشته باشند، اونها در واقع ندارد که بعد 15 شعبان هم گیرند. اما اگر وظیفه نداشته باشند، یعنی بعد از روز یکشنبه 15 ماه شعبان است، اون جانب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روزه گرفتن برای ما شما نهی کردند. نهیش هم علتش برای خاطر پیشواز رمضان است که بندگان خدا باش قوت حاصل کنند و قوت شوند. رمضان با یک قوت تازه، با یک ذوق تازه روزه دارند.
خلاصه این ماه پربرکت است. در این ماه یک شبی هم هست که شب برات نام دارد که اکثر عزیزا این در کتاب ها آورده مثل غزالی و دیگرها. این شب برات شب 15 ماه شعبان می شود که بسیار نفر آدما از ما سوال کردن که این شب کی می شود و چی فضیلت دارد. فردا شب روزی شنبه، پگاه شنبه هست، بیگاهیش شب 15 ماه شعبان است. این شبی برات میگویند. این شب نامهای زیادی هم دارد. شب شفاعت هم میگویند، شب کفارت گناه هم میگویند، شب عید ملائکه ها هم میگویند. حتی تاج الدین سبکی رحمت الله علیه میفرمایند ان احیاءها تکفر ذنوب السنه كما ان احیاء لیلة الجمعه تکفر ذنوب الاسبوع. بیدار داشتن و عبادت کردن شب برات سبب کفارت گناه های یک ساله می شود. از شعبان گذشته تا این شعبان هر کدام ما و شما کمبودی های زیاده داریم. دروغ گفتیم، خبرکشی ها کردیم، حقارت کردیم، حالت غضب بخمان نگاه داشته نتانستیم، با چشمان و با دستمان گناه های زیادی صادر کردیم. این گناه ها را خداوند به چی سبب میگذاره عزیزان من؟ با توبه کردن، با استغفار کردن و با عبادت کردن شب برات. شب برات نیست فردا شب، این شب نه فردا شب. عبادت شب برات از چی است؟ تا صبح خواب رفتن یا تا صبح بیدار بودن؟ نه. پیغمبر خدا دا من خواب میرم باز میخیدم عبادت میکنم. بنابرای شما هم عزیزان میخواهی که شما ثواب شب برات حاصل کنید، فضیلت شب برات حاصل کنید، نماز خفتن تا نه، شام و خفتن در مسجد با جماعت خوانید. بعد از خواندن خفتن خانه روید، طهارت کنید. هر قدر که قوت دارید، هر قدر که ذوق دارید، مقداری که طبیعتتون خوش باشد، خواه 4 رکعت، خواه 6 رکعت، خواه 20 رکعت، خواه 100 رکعت نماز خانه 2 رکعت نیت کردن. چند رکعتی میخواهید؟ تعیینش از جانب شارع نآمده است. 2 رکعت هم خانه می شود، 4 هم خانه می شود، 6 هم خانه می شود. خوب ذوق عبادت داره 100 رکعت هم خانه می شود. حضرت علی بن الحسین زین العابدین در یک شبانه روز 500 رکعت نماز می خواندند. بنابراین اون کسی نامش زین العابدین شد، یعنی زینت عبادت کننده ها در یک شبانه روز 1000 سجده می کردند. بنابراین کثرت عبادت این بدعت نیست. حتی مولانا ابوالهای خدا رحمت کنه یک رساله مستقل دارد در باب این عبادت های نافلی که هر قدر که زیاد میکنی او عبادت بدعت نیست. البته عبادت کسی میکند که وای ذوق دارد و از او عبادتش لذت میبرد و الا 2 رکعت نماز خوانده خوشت نمیبیاد اگر ذوقی نداشته باشی. از این سبب هر کس اختیار دارد به قدر همتش. بازم میگه شب تا روز خواب نرفتن در شریعت ما نیست عزیزان من. بچه های خوش رو چگونه بعضی بچه ها بازم شبهای قدر از راه های دور میبینن در این مسجد ما دیگر مسجد تا صبح خواب نمیروند. آره اونها عشق دارند، اونها محبت دارند، لیکن اسلام این تو مشقت نمیخواد برای شما. شما خفتن با جماعت خانه روی طهارت کنه، 2 رکعت میخونه، 4 رکعت میخونه، 6 میخونه، پای به طهارت خواهی سحر ساعت 3 از خواب بیدار شوی یا 2 بیدار شوی، طهارت کنه، نمازهای تهجد تا نخانه، صبح مسجد روی بامداد با جماعت خانه، گویا شما شب برات تا روز عبادت کرده. حدیث صحیح از رسول اکرم میگن
من صلى العشاء بالجماعة فكأنما قام نصف الليل ومن صلى الفجر بالجماعة فكأنما قام كل الليل. کسی خفتن با جماعت میخواند در مسجد از قفای امام گویا تا نصف شب عبادت کرده باشد و فردا که صبح آمد در مسجد با جماعت خواند، خصوصا در این وقت خیلی شرکت کردن در نماز خفتن و بامداد مشکل است. فقط کسانی میتوانند در جماعت خفتن و بامداد اشتراک کنند که اونها امید ثواب دارند، اونها پیشگاه پروردگار و وعده‌اش باوری کامل دارند و از بحر خواب شیرینشان میگذرند، از بحر کرپه ملایم میگذرند، از بحر آغوش همسرشان میگذرند، طهارت میکنند، سنت در خانهشان میخوانند، میبیایم مسجد، رو به قبله مینشینند. وقتی که جماعت برپا شد میخیزند 2 رکعت فرض بامداد به جماعت میخوانند. اینها دوستان خدا هم، اینها کسانی هستند که در حق اونها گمان نفاق نیست و این گمان هرگز کرده هم نمیشود. اصحاب پیغمبر در حق کیا گمان داشتند که اون منافق است؟ تنبای از بچه های کش بود. در حق همون کسانی که خفتن و بامداد در جماعت شرکت میکنند. خفتن در جماعت نمیبیاد، خواب میرند، یا تلویزیون تماشا میکنند، یا تلویزیون تماشا میکنند، یا فوتبال تماشا میکنند، خفتن نمیبیاد. بامداد هم باشد مسجد نمیبیاد، از خوابش نمیخیزد، پروا ندارد. حضرت عبدالله ابن عمر میگه ما در حق این تو آدم ها گمان میکنیم که اون منافق است. در رسول اکرم میگن اگر این کسانی که در خفتن و بامداد مسجد نمیروند، اگر براشان یک جا ضیافت روغنین باشد، از بحر همه کار گذشته همون وقت میرن اون ضیافت در ساعت 11 اگر یک ضیافتی روغنی فیراتش کنن همه کار میمونده میرن ضیافت. ساعت 4:30 سحری اگر براش گوش بریان کنه آش فلا آش نهار بویان همون آش درسیده میرن. اما جماعت بامداد خفتند چی؟ نمیرود، کاهل است. بنابراین شب برات هم معناش همین است. شب برات تا صبح بیدار بودن مقصد نیست. شب لیلة القدر تا صبح بیدار بودن مقصد نیست. شما خواب فردا از به کارتان شویره، دکاناتان کار کنه، صحرا کار کنه، اداره های دخلدار که اداره ها تا روی کار کنه. اسلام از کار کردن شما خوشنود می شود. پیغمبر از پیشرفت شما خوشنود می شود. رسول اکرم مسجد شب و روز کارفتگار دوست نمی داشتن. بچه های عزیز، کدام کتاب یه روز خوانده بودم، وقتی که همون کتاب خواندم خیلی برای من علام‌آور بود. از حال امت اسلام درد کشیدم. مؤلف کتاب شمار کرده است که ساعت کاری مردم دولت‌های شهر گفتم ما شما رو در نظر دارم، عربستان و آسیای میانه اینها را شرط میگن. ساعت کاری اینها در یک شبانه روز 15 دقیقه بوده است. کاری حقیقی که کارگرای مملکت چه از اداره‌های حکومتیشان سر کرده، چه به کارخانه هاشان، چه به دانشگاه هاشان، از 8 ساعت کاری که مقرر شده است از روی قانون همگی 15 دقیقه کاری حقیقی میکردن. 7 ساعت و 45 منوت شد یا به صحبت، یا به چایخوری، یا اینکه به کامپیوتر بازی، یا به گشتن و بدم به همین میگذارن. امتی که در یک 24 ساعت 15 منوت کار کند، این امت ترقی میکند، این امت پیشرفت دارد، این امت غلبه دارد؟ نه، این امت دستنگر دیگران است، این امت خدمتگار دیگران است. امروز ببینید امت اسلام گفت
شنو دیگران است. حتی از نام خود مسلمان ها طعنه میشنویم. امروز مجلس ها در حکومتدارای محترم ما رو آوردیم به ملاها که ملاها برای جامعه چی کردن؟ زواد ساختن، ماشین ساختن، این ساختن. سوالشان نمیدن که خودشان چی ساختن برای جامعه. بنابراین بچه های خوش رو شما خانه طعنه شنوی دیگران نشوید. چون این سخن یگان منصبدار حکومت روسیه یا حکومتداران اروپا برای پاپاشان نمیگویند، برای سمت آتششان نمیگویند که شما چی ساخته برای مردم. بنابراین امروز الاسلام یحارب من ادعیائه قبل ان یحارب من اعدائه. امروز اسلام و دشمنش همون کسانی هستند که نام مسلمانی دارند. دشمنای حقیقیشان به اسلام امروز هجوم ندارند. همون کسانی که نام مسلمانی دارند، پدر و مادرش مسلمان است، همه امروز به اسلام دشمنیش آشکار کرد ایستاده است. نه بچه خانه دانش جای عزیز خانه در گرمان، در فدرات رسپوبلیکی گرمانیا، آلمان از 8 ساعت کاری 7 ساعت و 45 منوت کار میکرد. در حقیقی فقط 15 دقیقهش دم داشته است، استراحت داشته. ببینه گرمان چطور پیش رفت. خطای و ژاپن باشه از 8 ساعت کاریشون قریب 9 ساعت کار میکنه، 1 ساعت بازایید. ببینه چقدر اونا پیش رفتن. امروز خطای نظرش امریکا رو نمیگیرد. اما ما 75 سال کمونیستا تنبل ما کردن، 25 سال دیگر دموکرات ها تنبل ما کردن. از وی الله پیشتر حکومت های بخارا وی تنبل کردن. امت اسلام امروز در هر کجا گپشینه و شنید. بنابراین بچه های خوشروخانه کار کنید. وقتی که من بچه ها را در کوچه ها میبینم، اسکاه ها دارم، شیشتیان ترت بازی دارم یا شیشتیان نرد بازی دارن، در اسکاه بالای هم چند بخواد دارن. بعدش میبین در روی سودا پیش خانه شیشتی قرط بازی دارن. بعدش میبین راست ایستادن پاپیراس کشید. من باید باور کنید خیلی زیق میشه من. آخه او 2 ساعته که قرط بازی میکنه، اگر درای کتاب خواند 20 صحیفه کتاب میخواند. اگر یگان مجله خواند، یک مجله را هم میشه میخواند، چشمش کشاده میشه الله اکبر، میفهمه دنیا دو چی گپ است. اگر قرآن خوان باشه، قرآن خواند 20 صحیفه قرآن میخواند، چقدر ثواب میگیرد. اگر بے ثواب باشه، خانهش برای پابل کنه، چند متر زمینش پابل میکنه، یگان جای دشتگی دیوارش صاف میکنه. اما افسوس نه اینوش نه ویوش در کوچه پاپیراس کشیده میستن یا قرط بازی کرده میشینن. امروز خدمتگاری که دنیای غرب، خدمتگاری که خدمتگاری روس ها، گپشنوی حاکم ها. من هرگز طرفدار نیستم که شما شبها تعارض نماز کنید. بچه شما مکتب خوانید، دانشگاه خوانید، شما حرکت کنید، آینده خوب برای خودتان و برای جامعهتان و برای ملتتان سازید. اسلام اینطور پیروش دوست می‌دارد. خوب شبی برات، شبی عید ملائکه ها گفتیم فردا شب. امام غزالی میگویند، روایت دارند که ملائکه ها در آسمان 2 شب عید دارند، چگونه که ما امت اسلام در زمین 2 روز عید داریم. عید ملائکه ها یکی شبی برات است فردا شب، یکی شبی لیلة القدر است، شب 27 ماه مبارک رمضان. عید امت اسلام عید رمضان است و عید قربان. و این شب عید هم میگویند، این شب آمرزش گناه هم میگویند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند
خداوند در شب 15 شعبان که شب برات است به بندگان خود نظر رحمت میکند و کسانی که از بندگانش رو به سوی او آوردند از گناه ها پشیمانی کردن و توبه کردن و استغفار خدا گناه هاشون میگذرد. روایت هم حضرت عایشه مادر ما روایت نقل میکنن، خوب فرصتی او رو بیان کردنش ندارم. خلاصه رسول اکرم پرسیدن عایشه مادر ما که یا رسول الله امشب چی شب است که شما از کرپی گرم خیستید و پیشانی مبارک در زمین مونده با خدای خود سجده کنان مناجات دارید، چی شب است؟ حضرت این شب است که خداوند به شماره موی گوسفندان قبیله بنی کلب امت اسلام و گناهش میگذرد. البته همان امتی که موحد باشد، همان امتی که پیغمبرش دوست دارد، همان امتی که قرآن دوست دارد، همان امتی که مسجد دوست دارد، همان امتی که نمازش میخواند، اما از روی جوانی به اختیار میبینید گناه صادر میکند، از روی شهوت میبینید یک کمبودی میکند، اون جوانی به این نمیشود، خدا گناه رو گناهش نمیذارد. اما اون امتی که ایمانی به خدا ندارد، محبتی به پیغمبر ندارد، محبتی به اسلام ندارد، باوری به قرآن ندارد، دشمنی به اسلام و مسجد قرآن است، به خدا در هیچ شب گناهش نمیگذارد. این قرآن میگوید همه گناهاش میگذارد. شما عزیزان من از شما دیده گناهدارتر هستم، از من روسیاتر کسی نیست. شاعر میگه یظن الناس بی خیرا و انی اشر الناس، یک بیتی است، مردم در حق من گمان خوب دارند اما من بهترین انسان ها هستم در پیشگاه خداوند. اگر خداوند به لطفش به فضلش من رحمت نکنه وای بحق، شاید از من دیده شما خوب حقتر هستید. کمبودی همون داره، بازگشتی به خدا انشاءالله این کمبودی ها را سبب آموزش میشه و یک توبه رود صد ساله عصیان بشوید جرم او را بحر غفران. در این شب بزرگ با فضیلت چند طایفه را پیغمبر و خدا گناهشون میگذارد. من میخوام در اینجا ایستاده گذارم. اصلی صحبتی منم مقصد این بود، 6 طایفه را پیغمبر گفت خدا در این شب بزرگ حتی در شب قدر هم نمیگذارد. عزیزان من، بچه های خوش رو، شنوندگان عزیز، این 6 طایفه بی نصیبه، این 6 طایفه بدبخت کیست؟ ما باید کوشش کنیم از این 6 گروه نباشیم. پیغمبر خدا به خاطر همین اینه بیان کردن که شما جوانای امت اسلام از این 6 گروه یکی نشوید. حضرت فرمودن الا المشرکان، مگر خدا در این شهر گناه مشرک نمیگذارد. مشرک کسی که به خدا در عبادت چیزی را شریک میکند. مشرک کسی را میگن که از غیر خدا یاری میپرسد. مشرک کسی را میگن که حاجتش از غیر خدا امید میکند. مشرک کسی را میگن که شفا را از غیر خدا طلب دارد. مشرک کسی را میگن که از غیر خدا میترسد. مؤمن حقیقی فقط از خدا میترسد، دیگر از هیچ قوه و قدرت نمیترسد. مشرک از هر کس میترسد غیر از خدا. از خدا نمیترسد اما از هر کس میترسد. او چسکوی هم فیراتش کنه میترسد، مفتش هم فیراتش کنه میترسد، همسایش هم دو قوشن تلخف میشه. میره مزار، پیش مزار دستش میبنده را حاجت میپرسد. میره مزار، گرد مزار تاو میخوره. عزیزان من، گرد مزار تاو خوردن حرام است.
چی میبیاد؟ شما از صاحب آسمان و زمین حاجت پرسید و برای مزار همینجا هم دعا کنی ثوابش میره. والله هر قدر مقام و مرتبهش بزرگ باشد ما مزارا رو بگویم، اونها محتاجی به من شماست. وقتی که از پیش قبرشان میگذاریم اونها به امید از من شما التماس دعا دارند. اونها نمیگویم بیا من تو رو یاردم میکنم، والله نه قبر ناموشم نمیدونم عزیزارا، هیچ کدامش نمیگویم که بیا من تو رو یاردم میکنم، بیا من تو رو شفا میتیم، بیا من تو رو بچه میتیم، نمیگویم. اگه ای بنده خدا برای من دعا کن خدا من مغفرت کنه. ای که بر ما بگذری دامن کشان سخت محتاجیم الحمد بخور. هم مزارا هم تو میگویم. آده امروز بعضی احمقا بالای مزارا رو با 100,000 و 10,000 دلار زینت دادی، سنگای مرمر قیمت بها قدی، اگر او پول چی جوابش پیشگاه خدا میداد باشه؟ بدم اینا مشرک هم ظاهر مشرک در این شب بزرگ گناهشون میگذارن. دویم که رو خدا گناهشون میگذار زیان من و مدمن الخمر، کسی که همیشه عرق می نوشد، از نوشیدن عرق خودش نگه نمی دارد، این هم خدا گناهش نمیگذارد. خوب کسی که عرق می نوشید امروز پشیمان شود از سید توبه کنه، خدای من دیگر بس کردم، خدای من دیگر گرد این معصیت نمیگردم، من طاقت سوختن عذاب تو ندارم، خدای گناه من گذار، او رو خدا گناهش میگذارد. مدمن مداومت کننده، این کلمه عربی است، معنی اسم فاعل است. ادمن یدمن ادمانا، مدمن اسم فاعل است. یعنی چی معنا؟ کی که فرصت یافت و شرایط مناسب باز می نوشد. زمانی یک بار توبه میکنه، همین که بچهش توی کرد یا همین که دین رای خودش سر شد، رفیقا و همقده هاش پیدا شدن، با خمارش میگیره توبهش فراموش میکنه، با یک بار می نوشد، یک سال یک بار می 6 ماه دیگه. این مدمن بگویم. او الکشایی که در کوچه دوری جبارات خامرن نه و یا نه. در عزیزان من خوب تا امروز کردیم، توبه کنیم، توبه نصوح کنیم، خدا گناه رو میگذارد. اما توبه ریایی باشد، الان توبه کردیم و با مناسب شرایط پیدا شد با نوشیدیم، این مسخره بازی است. خدا مسخره بازار رو میشناسد، خدا مسخره بازار رو میداند. او توبه که میداند صاحبش فرصت یا با مینوشد، او توبه رو هم خدا میداند، نه او توبه رو قبول نمیکند. خواه در شب برات هم باشد، خواه در شب قدر هم باشد، و توبه باید خالصانه باشد، نصوح باشد. عزیزان من، از این نوشیدن شراب، استفاده نشه و گرایی که سببی شرمندگی هم در این دنیاست، سبب گرفتار شدن عذاب در آخرت است. عزیزان من، خداتون نگه دارید. به دل میگن خار و خس را میشیناند شعله بر خاکی زمین، عاقبت اهل هوس را میکند رسوا شراب. بچه های خوشرو، بنابراین هر چیزی که مست کننده است حرام است، از اونا خدا نگه دارید. شما طاقت عذاب خدا ندارید. من نمیخوام وقتی شما رو زاید درباره عرق گیرم، در صحبت‌های زیادی از این پیشتر گفته بودم. امروز آنقدر مشابه‌های زیاد خداوند برای ما و شما نوشابه تیار کرده است، رزق قرار داده است، استحصالات پیش رفت، ترقیات پیش رفت، نوعهای گوناگون نوشابه ها برآمدند. از اونها همش استفاده برید. خدا شما را رخصت داده از کلوا من طیبات ما رزقناکم، اما از حرام هاش خدا نگه دارید. فقط یک نوشابه حرام است عزیزان من، همون عرق با انواعش با نوعهاش همش
باقی مانده هر چیزی که نوشابه است حلال است. خدا نگه داره. زیرا پیغمبر خدا شارب الخمر کعابد الوسط، عرق نوش حکمش برآورد بت پرست است. خدا در این شب بزرگ گناه عرق نوشان میگذارد، مگر همون عرق نوشه که امشب توبه نسخ کند، از سه توبه کند که بالکلیه کرده شده و بس کردن، برای خدا گناهش میگذارد. سوم که چرا خدا گناهش نمیگذارد؟ قاطع الرحم و قاطع رحم، شخصی که با خویشاوندانش قهری میکند، شخصی که از خویشاش رفت و آمد میبرد، این هم خدا گناهش نمیگذارد. بنابر در شب قدرم که انشاءالله من رمضان یک بار پس میبیاد که خدا در اون شب گناه عمرت میگذارد. کسی که با خویشاونداش قهری است، در خدا گناهش نمیگذارد. بنابر بچه های عزیز، شنوندگانی نهایت گرامی، با همسایتان قهری باشه. امروز فرصت است روی السلام علیکم گوی. پیغمبر خدا میگن کسی پیشتر سلام میکند او بهترینی این دو نفر بندگان خداست. با برادر و با خواهراتان قهری باشید، روید آشتی کنید. صله رحم وزنینترین گناه است در اسلام، از جمله گناه های کبیره است. حتی در محفلی که قاطع رحم باشد، در محفلی که یک شخصی قهری نشستگی باشد، خدا در اون محفل رحمت نازل نمی‌کند. خدا حتی دعای اهل این محفل قبول نمی‌کند. بچه‌های خوشرو، ما و شما طاقت لعنت خدا نداریم. حضرت علی بن حسین بفرمایند پسرشان نصیحت کرده که یا بنی لا تصحبن قاطع رحم، عزیز من با کسی که با خویشاونداش قهری است رفت آمد نکن. کسی که با اکو دادرش و حقوق خوارش قهری است به او رفت آمد نکن. فإني وجدته ملعونا في کتاب الله في 3 مواضع، زیرا من این قهری را در قرآن در 3 جا لعنت کرده شده یافتم. کسی که لعنت خدا بر او نازل می شود به وی رفیق نشو که تو هم شامل لعنت میشی، به وی جوره نشو، به وی هم صحبت نشو، به وی رفت آمد نکن. بنابر بچه های خوش رو کوشش کنید تا با هیچ کس قهری نباشید. اسلام قهریگی را هرگز اجازت نمی‌دهد. اگر بسیار ضرورت شود 3 روز، رسول بزرگوار می‌فرمایند لا یحل للمسلم ان یهجر اخاه فوق 3. حلال نیست برای مسلمان که از برادر مسلمانش، از همسایش، از هم محلش، از هم وطنش از 3 روز زائد قهری شود. بنابر از این گناهی که از این شب بزرگ شما را از رحمت خدا به نصیب میکند خدا نگه داره. دیروز روز چهارشنبه بود، دیروز زنگ خانه بلند شد و برآمدم، یک شخصی بیمار عصا در دست داشت، خوب ریش نداشت، معلوم بود که بیمار است، یک طرف بدنش راست کار نمی‌کند. همراه یک کودک خردسالی 5 ساله یا 6 ساله است. برآمدم، وقتی که احوال پرسی کردم چه خدمت داری؟ گفت که حضرت من از این شهر وحدت میشه بود، در این تلمان خانه های نبی دریاستی چی میگن؟ بچه های تلمان میشینم. گفت پسرم بچم گفت چند روز است مجبور دار از خانه برآمده راه، حتی این سحر تبر گرفتی زده میکشم تا اگر برآمده نروی. بچه خودت؟ هم بچه خودم. بچه گفتم نماز میخوانم؟ گفت که نه. مردم برادرم از خودت گیره کن. اگر تو وقتش تو بچه تو مسجدی میکردی، اگر وقتش بچه تو قرآن خوان میکردی، اگر بچه تو صحبت علماها میرفت دست گرفته میبردی، درباره حقوق پدر و مادر و صحبت میشنید، امروز تو رو اینطور میکرد. اکنون تو سزاوار همون جزا هستی و اون تو رو با تمام زده میکش. گفتم
حالا هم نکشه در پشیمانی باشه درگو بچه پدر با تبر تهدید کرده است. ببین عزیزان من این قطع رحم میگویم، انا همین است قطع رحم. هر کدام ما و شما فرزند تربیه میکنیم، روزی که تولد شد آنچنان خرسند خوشحال نشیم که یک دیگر رو تبریک میکنیم. با این فاسقه و خودش فاسق مجاز بود، بیشاشته باشه که معلوم بود فاسق باشه، اگر با جوراش خیرات کرد یا شیشه شمپان است که میبیاره من میکشم من بچه دار شدم. من امروز حالش از بچهش این بچه که از مسجد دور شد حالش این من تو پیش من چی آمده؟ من حکومت نباشم، من ملیسه نداشته باشم، من چیکار کنم؟ یا به جمعه گفتنی من گفتی بچه تو صحبتی من نشنواد و این مسجدی نباشد، رفت بودم پیش اداره ملیسه یا پیش حاکم رایان را گویی بچه من هم خیلی کرده است. گفتم برادر زیگ نشه، حاکم مانند تو باری پدرها زاید میشود. امروز اون حکومت ما قرار برای تا 18 ساله دیگه مسجد نمیمونه رفتنی. آینده بچه ها همه پدرهاشون تماشا میکنن مثل تو باری بودم. پروانه که سفید بسیار میشه. من حال فرزند مسلمان نسبت پدر مادر. بنابراین بچه ها تا عزیزان من خواهی که مثل او جوان مرد بارین به سوی شما تبر نکشد، اونها رو قرآن خوان کنید. میلش قانون براد است دولت، میل شما رو جریمه دادن، میل شما رو قبول کند، اما شما بچه ها رو قرآن خوان کنید، از این قانون ها نترسید. و الا نمیکنه منتظر باشید فردا ان روز همون مرد بالای شما دهن میگیرد. زیرا فرزند پدر و مادرش احترام میکند که باید باوری به ثواب پیشگاه خدا دارد. فرزند پدر و مادر پیش راست میخیزد که او باوری به جنت و دوزخ دارد. فرزند دست پدر بوسه میکند یا مادری که باید باوری به ثواب پیشگاه خدا دارد. بچه ای که باوری به هیچ چی نداشته باشد، باوری به زردوش داشته باشد، باوری به بودا داشته باشد، برای چی پدرش حرمت کند؟ برای چی باید گمی پدرش کشد؟ برای چی باید باری وزنینی و یرقه کند؟ نه به قاطع رحم از بهشت خدا محروم است. بازم تاکید میکنم کدام با خیشاندان قاری است امروز فرصت داره نمی آشتی کنید. والله حضرت گفتن خیرهما الذی یبدأ بالسلام، کدامی که اول شده السلام علیکم میگه او فایده میکنه. چهارمش کیست؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم گفتن والمشاحین. مشاحین کی با کسی قهری دارد، با کسی کینه دارد، با همسایش قهری است، با برادرش قهری است، این مشاحین میگن. خدا قهریار هم خداشون میگذارد. از این سال کسامت با کسی قهری است آشتی کنید تا برای هیچ جا هیچ گپ نه خداتان از این فضیلت شب بزرگ به نصیب نکنید. دیگر کسی که خدا گناهش نمیگذارد مصرم به زنا، کسی که زنا را آشکار میکند، زنا را بی پروایان نسبت زنا پروا ندارد. زنا جریمه است، جنایت است، زنا خیانت است، زنا سببی مبتلا کردن جامعه به کسبی های دهشتناک مرگاور است. بالاتر از همه زنا سبب از ایمان جدا شدن است. رسول اکرم فرمود لا یزنی الزانی حین یزنی و هو مؤمن. در وقت زنا کردن این مرد و این زن مسلمان نیستند، ایمان ندارند. ایمان از بدن اونها جدا شدگی است. شاهدی بزرگوار میگن مکن بد به فرزند مردم نگاه، مکن بد به فرزند مردم نگاه که فرزند خویشت برایت تباه. عزیزان من جوانای خوب، وقتی که با زن مردم، با دختر مردم، با خواهر مردم خیانت بکنید، دام که خواهر خود
زنی خودت دختری خودت به تو خیانت میکنه. بالای این خیانت شرمندگی دنیا عذاب آخرت است در پیش. در این شب با فضیلت خدا گناه زناگارا رو نمیگذارد. اگر پیشتر کرده بوده الان فرصت داره توبه کنه، از صد توبه کنه دیگر نکنه، خدا گناهتون میگذاره. اما این شب توبه کنه، شبی برات گذشته رمضان بوده، بعد رمضان با همون کار کنه، این مسخره باز خدا گناهش نمیگذاره. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در باب زنا آنقدر تاکیدهای کردگی هستند که در هیچ گناه مثل او تاکید نکردند. حتی قرآن زنا را نکنید نگفت، هر کاری که شما را به زنا میبرد به همون نزدیک نشوید، گفت نه کردگی است. ولا تقربوا الزنا. به خاطر پیشگیری از زنا اسلام عزیز حتی دست به دست زیارت کردن با زن بیگانه را منع کرد. برای پیشگیری از زنا اسلام عزیز در یک ماشین تنها نشستن مرد و زن بیگانه را منع کرد. در یک خانه تنها نشستن زن و مرد بیگانه را به دیگر حرام کرد. همش به خاطر چی بود؟ به خاطر پیشگیری از زنا بود. در خداوند می‌دانست که در جامعه‌ای که زنا رواج یافت آن جامعه حتما هلاک می‌شود. بچه‌های خوشرو، فرصت دارید جوانی خودتان در این بدبختی، در این باطلاق حیوانی حیف نکنید. والله نگوید که امروز فرصت یافتم یا دختری ناقصی شناس شدم و راحت کردم. والله دام که همسر کسی میکند، خواهر کسی میکند. من زنا فقط زنیه بهی. خلاصه در باب زنا من صحبت یک ساعت سالهای پیش داشتم. نوارها دستگیری گوش اندازه. یک بار خودتان بس سوال دید که آیا این فایده داشته است؟ آیا این راحت داشته است؟ نه، راحت نداره، زهری بدن است. لذت یسیر و مشقت عند سؤال منکر و نکیر. شاید لذتش 10 دقیقه باشد، شاید لذتش 5 ساعت 4 ساعت باشد، اما وقتی که مفتشای خداوند پدر شما را زناگارای بدبخت دلی جنایتان میکشایند و در او کابینت های آتشین پرسیدن سر میکنند، او وقت مشقتش دهشتناک است. او را نمیشود تصویر کرد. آخر آدم به خاطر لذت 1 ساعت و 2 ساعته خوش در عذاب خدا مبتلا میکنند. بنابر زانی ها را خدا در این شب بزرگ گناهشون میگذارد. آخرین کسی که خدا گناهشون میگذارد در این شب کیست؟ عزیزان من، حتی این نمام خبرکش ها را هم خدا گناهشون میگذارد. خبرکش چی؟ الان صحبتی که ما کردی ایستاده به یکم کامپیوتر در تلفنش می نویسه، میبره جای در کارده میتیان. خوب یک محفله میشینه 5-6 نفرش میشینن، خوب انسان دانش به جاست یکی چی میگه علامت میکنه چی دفتران میبره جای در کارده میرسانه. خوب یک در حق همسایه چی میگه میخواد پیش همسایه میره در حال چند چیز گند خوش کرده میگره برای جنگ انداختن. این نمام میگویند. نمام خبرکش از رحمت خدا به نصیب است. خبرکش بدترین انسان هاست. خبرکش چاهکن است که خود در او چاهند آخر هلاک بشود. رسول اکرم لا یدخل الجنة قطار. جنت نمیدرد خبرکش. پیغمبر گفته است. هیچ خبرکش نیست مگر اینکه او ولد الزناست. حضرت عبدالله ابن مبارک پرسیدن درباره خبرکشان نمامها، حضرت قسم خوردن، والله گفتن، قسم به خدا گفتن
خبربرها خبرکشها حرامی هستند. اونا رو حتما تحقیق کنن، تفتیش کنن مادرشون اگر انصاف داشت با راست چه گوید کسی همسایش کنش کرد دیگر. از این عبدالله این مبارک پرسیدن با کدام دلیل بگی که این خبرکش ولد الزناست، حرامیست؟ کدامت خبرکش باشه دانه که مادراتون شما را دیگه در دیوه کار دیگه. حضرت گفتن این آیه مبارکی سوره نون ولا تطع كل حلاف مهین هماز مشاء بنمیم خبرکشی بکند، بین دو آدم جنگ میاندازد، بین دو محل را جنگ میاندازد، بین دو قوم جنگ میاندازد، یک آدم میبره در اداره های دفتر سیاه میکند، مشاء بنمیم. آخرش دو بچه خدا چه عطل بعد ذلك زنی. معنی زنی ای ولد الزنا، همون کسی که آیت در شأن او نازل شد که این سوره مبارکه با 10 صفتی رذیله و پست انسانی او را یاد کرد. ولد الزنا بود، از زنای حرام توانستی. یک صفتش هم میگو خبرکش بود. بنابر هر کسی هم که خبرکش است او حرامی است، هر کسی هم که خبرکش است او ولد الزنا است، هر کسی هم که خبرکش است او لعنت الله است، در لعنت خدا گرفتار است. حتی رسول اکرم چی گفتن؟ تجد شر الناس ذا الوجهین یأتی هؤلاء بوجه و هؤلاء بوجه. بدترین امتی من، بدترین انسان ها در روی زمین دو زبانه هاست. پیشی یک کس بره باید زبانه چی دیگه میگه، پیشمون رفت دیگه چی میگه. روز قیامت اینها دو زبان دارند، هر دو زباناشان در گرفته میستند. زباناشان ملائکه میکشن از زبان، از دهانشان بیرون گوگر میزنن، مثل که کمر چگونه ریزین چگونه میسوزد، اونجا جنب درخش تر میگره زبان کار. یکون له لسانان من النار، دو زبانی از آتش خدا براش به زنجیرهای آتش کرده آویز، به چامی تلخشان زهر و زقوم ریز، زبانها را پسی حلقش کشیده، لبان از عطش بردانو رسیده، به گرزی آتشین کوبن ملکها، عذاب سخت دارند بر درکها. خلاص عزیزان من این 6 گروه خدا گناهشان نمیگذارد. در این شب بزرگ با فضیلت بنابر کوشش کنه خدا تان از این گناه ها نگه داره. اگر مبادا کرده باشه بازم میگیم که دان با گناهگار هستیم، توبه کنه، خالصانه توبه کنه، خدا گناه تان نمیگذارد. این شب تقدیر هم میگوید، برمیشد بعد به پایان شب تقدیر. حضرت عطا ابن یسار رحمت الله علیه میفرمایند شب برات شب تقدیر هم هست. بعضی مراد از این فیها یفرق کل امر حکیم، آیه مبارکی سوره دخان در همین شب برات هم بعضی مفسرها بردیند. یعنی در این شب روی خط کسانی که از این 15 ماه شعبان سر کرده تا سال آینده 15 شعبان باید وفات کنند، روی خطشان فامیل نام و ادرسشان سراغشان نوشته میشد. کامپیوترهای الهی جدا میکنن، خواه جواد است، خواه پیر است، خواه منصبدار است، خواه بی منصب، خواه بای، خواه کم بدن، خواه آشان، خواه ملا، خواه مرد خازن، خواه پسر، خواه دختر، خواه طفل شیرخارو، خواه طفل که 3 ساله و 5 ساله روی خط جدا میکنن، دست حضرت عزرائیل میتیان. الان من شما خبر نداریم، حالا عمر طولانی در پیش داریم، تو خانه سیقبطه رو سر میکنیم ساختنش، ماشینه های قیمت باها خریدنش سر میکنیم، موتورسیکل شروع خریدن سر میکنیم، به خبر از این که
روی خط ما در قطار اونهاست. ببینید از سال گذشته تا این سال هر کدام ما و شما چند نفر از دوستان خود از دست دادیم هست؟ بعضی همون پدرمون و مادرمون از دست دادیم، بعضی همون بچه هامون از دست دادیم، بعضی همون دادر اکه هامون از دست دادیم. الان بالای سن مسلی ما 3 تا بود منتظری جنازه ما و شما 3 تا بود. و این شب تقدیر است. کی میداند عزیزان من که تا سال آینده روی نام من در روی خط کیست؟ در روی خط زنده های باقی میموندگی یا در روی خط انسان های از این عالم میرفتگی؟ من تو نمیدانیم اینا. بنابر وقتی که بی‌پروا گناه میکنیم و با در روی خط مرده ها نام باشده در حالت گناه برویم. و بچه های خوش رو توبه را فردا گذاری، عمر فردا را کی دید؟ یا الله، باغ می سازیم، خانه می سازیم، اما خانه ناماد نامده نمیبریم. باغ می سازیم اما باغ ناکرده میوش ناخورده میبریم. ماشین زیبا بخریم، سوار ماشین میبریم. یا الله، نمیخوام مثالای زنده بیارم و دل شما را و دل مصیبت زنها رو باز نو مصیبت شد تازه کنم و غمگین شد کنم. هر کدام ما اینو میدانیم. اگر انسانهای از دست داده خدا از یار و جورو و همسین فوخش و تبارا شما در یک دفتر ماماشان نویسی برید، شاید در این 1 سال 10 تا 20 تا 30 تا بشود. من دیروز در قشلاقی شیخان یک بار 7 تا ماشین چپش دست 7 تا 8 کس دخترکا و بچکا بودن. از یک خانه 4 تا هم بودن. این است. اونها گمان نداشتن که خانه قبر میرن. اونها به این گمان سحریم داستاشان گرفتن برای آمدن الله درام که ما برای گندم درام میکنیم برای زندگی سال دیگه مان. اما به خبر روی خط اونها سال گذشته در ماه شعبان به دست عدت از راه دادش میگیرند. من این شعبان آمده به رفتن. و این شب تقدیرم هست. خلاصه این شب فردا شب عزیزان من شب عبادت های شب راز نیازی با خدا هست، شب آمرزش گناه هست، شب شفاعت است، شب توبه است. باز گفتم نمازش خواه 2 رکعت میخوانه، خواه 4 رکعت میخوانه، خوب حوصله هم که نداشته باشه خفتن با جماعت خوانه، سحری خیزی تهجداتان خوانه، بامداد به جماعت خوانه. خدا خواست ثواب شب برات با نصیب بشه. اگر قدرت داشته باشه، همت داشته باشه، روز یکشنبه رو روزه گیره که رسول اکرم میگه من صام یوما فی سبیل الله، کسی یک روز برای خدا روزه گیرد خداوند جسد او را 70 ساله از آتش دوزخ دور می‌سازد. کسانی که برای خدا روزه میگیرند خداوند اونها را فردا در جنت و ضیافت الله مشرف می‌سازد. در این جادار تو صوم نهانی خوشا افطار خونی جاودانی. بازم میگه این روزه نفلی است. اگر میخوای میگیری، اگر نمیخوای روزتان این نگیره گناهگار نمیشه. لیکن فقط رمضان مبارک انشاءالله پیشوازش تیار بینش. جمعه آینده صحبت من در فضیلت رمضان است. بازم خبر شما رو خبردار میکنم که ایشان امام محمود جان به خاطر دوستاش در مسکو توی داشتیم، توی عروسی چند نفرش دعوتشم کردن، اونجا رفتیم. خدا خواهی هفته از هفته دیگه میبیان تا آمده انشاءالله جمعه دیگر با ما صحبت میکنیم با شما در باب فضیلت رمضان مبارک که بعد از یک جمعه دیگر روز دوشنبه آغاز میشود اگر خدا مهلت داده باشد. در اینجا صحبت خدا به پایان میرسانم. از خداوند مهربان برای همین شما توفیق بندگی و آمرزش گناه و بازگشتی به سوی خدا و رسیدن به رحمت خدا را تمنا دارم. پروردگار هر مراد و مقصود
مقصودی که داشته باشه به مقصودتان رساند و هر حاجاتی که داشته باشه خداوند حاجتاتان برآورده گرداند. پروردگار پدرایی که برای فرزنداشان از ما التماس دعا کردند خدایا فرزنداشان نگه دار. پروردگار طالب علمای ما را چه طالب علمهای علم دینی باشند چه طالب علمهای علم دنیوی خدایا در خوانش‌هاشان موفقیت نصیب گردان. پروردگار ما را و این جوانا را عمری پر برکت و توفیق بندگی و به باقی رمضان مبارک گرفتنش نصیب گردان. آمین یا رب العالمین. بابای ایشان در حق پسرم دولت دعا کنید توی عروسی داره. خداوند دادر عزیز با عروسش خوشبخت فرزندای خوب و صالح نصیب کنه. باید برادر فرزنددار شده بودن در 12 ماه شعبان براش نام خوبی گذاره گفتن خوب انشاءالله بعد از جمعه بیا من برای چند نام میگم کدامش انتخاب کنی انشاءالله دعامتی. پروردگار بار دیگر همتان نگه داره. جمهوری من خداوند از اختلاف و ناآرامی‌ها نگه داره. فیض و برکات خداوند در جمهوری من در تمام عالم اسلام نازل کنه و این ناراحتی ها و این آفت هایی که در پیش داریم خدایا به حرمت این شب‌های مبارک و بزرگ این آفت ها را از بالای ما دور گردان. آمین یا رب. دعای شفا این بابا برای خود فرزند عزیزش که بیمار بود یعنی که در بیمارخانه یکی در خانهشان التماس دعا کرده عزیزان من دعا کرده خداوند و حرمت اسماء حسن خداوند شفای کامل برای فرزندای موسفید تبارک نصیب گردان و چشم ایشان با تن صحتی فرزنداش خداوند روشن گردان. آمین یا رب. الله اکبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله المتوحد بالوحدانية هو الله الفرد المتفرد بالفردانية هو الله العزيز المتعزز بالعزة هو الله القدير المقتدر بالقدرة هو الله الأول هو الله والآخر هو الله والظاهر هو الله والباطن هو الله قبل كل شيء هو الله وبعد كل شيء هو الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين المهديين بفضل الله وعلى الإمامين الهمامين بالبلاء الصابرين وبالقضاء الراضيين هما
سيد شبان أهل الجنة في الجنة أبو محمد الحسن وأبو عبد الله الحسين. أيها الناس، الدنيا دار ليس لها مدار، ومحل ليس لها قرار، فبادروا بالتوبة والاستغفار، واشتغلوا بالطاعات والأذكار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولكم ما في القرآن، ونفعنا وإياكم بما فيه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم يا جبار يا ذا البطش الشديد، دمر على أعداء دينك وشتت شملهم وفارق جماعاتهم. اللهم من أراد أن يخذل الإسلام والمسلمين فاخذله. اللهم من أراد أن يكيد للإسلام والمسلمين فسلط عليه سيف انتقامك يا جبار يا جبار يا ذا البطش الشديد. آمين آمين. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم وندرأ بك في نحورهم. آمين يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله، وأقيموا الصلاة مطيبا واسعا. عاشقان مدرسه محمدی در باب فضیلت روزه یا سوالات دارید یا در باب سهو و خطاهای رمضان اشتباهات دارید، می توانید تا جمعه آینده خطی مراجعت کنید. خداخواست سوالایی که عاید روزه باشد در این جمعه آینده پر با شما جواب بدیم. و دیگر التماس من از شما این است که بیرون تابوت ها در اون گرمی انتظار ما و شما هستند. میت هر چیز زودتر به قبرستان رفتنش خرسنده است.
بنابراین نمازی که خوانده زود بیرون برای صف گیرید، نماز جنازه ها را خوانده ثواب قرائت هم گیرید و بعد از آن به خانه‌تان. خدا نگهدار. و الحمدلله که در آن محفل 10,000 نفره هم زائدتر گوییم بود، کمبودی نشد، کسی شکایتی هم نکرد. الحمدلله به خوبی گذشت و تا سال آینده باز ما و شما را خداوند سلامت دارد که جشن مبارک مولود رسول اکرم یک جای پیشواز گیریم. امروز هم ایشان مولا محمود جان کجا سفری ضروری داشتیان، رفتن و التماس کردن که امروز هم شما جمعه را با مردم بخوانید. صحبتی که میخوام امروز با شما کنم درباره جواب دادن به سوالات شما که مکتوبها چندین وقت بالای میز من خواب بود و که اینها امانت بودن و من نخواستم که هم تو ضایع شوند. بنابر امروز این فرصت استفاده بردم و این امانت خواستم ادا کنم تا اینکه صاحبان این مکتوب که وقت صرف کرده قلم به دست گرفته مکتوب نوشته‌اند خرسند شوند. البته وقتی ما چند قدر گنجاند به مقدار گنجایش با شما انشاءالله صحبت میکنم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وأهل بيته أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا ولي الإسلام والمسلمين ثبتنا على الإسلام حتى نلقاك. آمين يا رب العالمين. سلام بابا ایشان. سالی که مکتب را ختم می کردم یک جوان خوشرو عاشقم شد. چهرهش به ایمان و با توفیق می نمود. پس از گذشت زمان خود به او عاشق شدم و با وسوسه شیطان با تلفن با او حرف می زدم. پس از ختم مکتب مادرش به خواستگاری آمد. در این بین مادرم با یک جوان قاری قرآن گپ زنان کرد که خود هیچ راضی نبودم. ناموس و وجدانم قبول نکرد که با یکی حرف زنم و با دیگر ازدواج کنم. بعد یک چند ماه به دوست داشته خود توی شدم. از روز اول زندگی من خوب نبود. خویشاوندانشان که برای قواقی بودنم دوست نداشتنم. مادرش هم آنقدر دوستم نداشت. تربیه من از او خیلی فرق میکرد. بعد یک سال زندگی امان فهمیدم که شوهرم نشأمند است و به تقدیر تن داد زندگی را ادامه دادم. فرزنددار شدم. زندگیم دیگر خوب نشد. برعکس شوهرم تهمت میکردگی شد که با مرد خیانت کردم. پس از چند ماه مادرش هم به این تهمت ها شریک شد. از شنیدن این گونه سخنها در غضب آمدم و به اجازت شوهر به خانه پدر رفتم و جدا شدم. خب اما شوهرم طلاقم را نداد. به امید به خارجه رفتیم که زندگی من خوب شود. دویم فرزندم تولد یافت اما هیچ دیگرگونی نیست. روز تا روز شوهرم و خانگیاشان در نظرم بد شدیند. بعضا فکر میکنم که به کدام خاطر به او زندگی میکنم. حتی نماز نمیخواند. در شب قدر شب زنده‌داری کردم و از پروردگار مهربان دعای از شوهر جدا شدن کردم. بابایشان مصلحت دید که چیکار کنم.
من به خاطر فرزندانم زندگی کنم یا نه؟ انتظار جواب شما هستم. با احترام خواهر شما. خواهر عزیز انشاءالله صبر کن، به خاطر فرزندان زندگی خود ادامه دادن گیر. وظیفه شما زنها مهربانی کردن است، نوازش کردن است، با خوبی و ملایمتی فهماندن است. شما می توانید اگر استادگیری کنید، اگر شوهرتان خوب احترام کنید، او هم خوب شود و زندگیتان انشاءالله آینده خوب می شود. من به شما میگویم که اگر در آزار شوهرتان خواه تهمت میکند، خواه خوشتامنتان تهمت میکند، شما صبر کنید، خیلی ثواب میگیرید. زیرا در روایت امام غزالی میگوید هر خانم در آزار شوهرش صبر کند، خداوند برای او ثواب حضرت آسیه همسر فرعون نصیب میگرداند. بنابر مشورت من برای شما جدا شدن نیست. زیرا زنهایی که از شوهراشان جدا میشوند امروز خیلی زیادند، شوهر نمییابند، باز خاری و زاری و باز محتاجی. بنابر شوهر دیگر هم کنی او فرزندای تو رو دوست نمیدارد. بنابر خواهش ما، نصیحت ما برای شما این است که شوهرت که زندگی کن و اخلاق خوب کن، خوب چهره کشاده داشته باشی، مهربانی و نوازشش کن. خوب وقتی که نماز نمیخواند با ملایمی فهمانش، انشاءالله روز مسلمان باشد نماز میخواند. اما من جدا شدن شما در خواهر راضی نیستم که بعد پشیمان میشی، فایدت نمیکند. خب انشاءالله آینده خوب میشد. صبر تلخ است ولیکن بر شیرین دارد. امروز شاید وزبینی ها داری، ناراحتی ها داری، لیکن صبر کن، آهسته آهسته خوب میشد، با خرسند میشین. بابا ایشان شکر به حضرت پروردگار میکنم که همچون شما پیشوای با تقوا داریم. خداوند شما را و اهل بیت شما را از بلاهای زمین و آسمانی و از چشم دشمنان نگه دارد. من یک نفر استقامت کننده شهر دوشنبه هستم. نامم حبیب الله. مدت 9 سال است که با امر تقدیر در شهر اولیانوسک روسیه در زندان هستم. باید مرا در ماه مارس جواب میدادند، ولی افسوس که این برای من میسر نشد. من شکر خدا را میکنم که این 9 سال را بیهوده نگذرانیدم. در این مدت قرآن بزرگ را با پررگی از خود کردم و چند نفر از مسلمانان این زندان از من تعلیم قرآن میگیرند. ما مسلمانان این زندان که از هر ملت و قومیم یک جایه الحمدلله نماز میخوانیم و آنها به من اقتدا میکنند، ولی نمازها را وقتی میخوانیم. بابایشان بعضی ها میگویند که در غریبی نماز قصر باید خواند. آیا این نماز ما درست است یا نه؟ جوابش را به صبرانه انتظاریم. بابایشان ما شما را بسیار دوست می‌داریم و موعظه های شما را بسیار گوش میکنیم که برای ما روحی تازه میبخشد، ولی افسوس که از دیدار شما و از دیدار یار و برادر و زن و فرزندان خود دور هستیم. بابایشان مادر پیر هم دارم که غم دور بودن من او را بسیار ضعیف و ناتوان کرده است. شنیدم که او بیمار است. چشم برای من انتظاری میکشد. خواهش دارم در روز جمعه مبارک از منبر پیغمبر بزرگوار در حق من و برادران من دعا کنید که یک بار دیگر چهره گرم مادرم را ببینم و دستان نرمش را بمالم و سرم را در پیش پایش گذارم. با آرزوی احترام یک نفر مخلص شما از زندان. حبیب الله. دادر عزیز، اولا دعا میکنم خداوند شما را و همه زندانیا را، چی در غریبی ها هستید چی در داخل جمهوری ما هستید، از زندان خلاصتان گرداند و به نزد فرزندان عزیز و خاندانتان برساند. و دعا میکنم خداوند این مادری بیمار شما را شفای کامل تیاد و اگر مهلتش باقی باشد شما را به دیدار او رسانیدن نصیب بسازد.
برادر عزیز، وقتی که شما در غریبی هستید، خوب 9 سال که جزای برآوردی حکومت برای شماست، شما در زندان آنجا می توانید وقتی که نیت اقامت کرده باشید، این معنی که ما همینجا 9 سال می استیم یا 8 سال می استیم تا وقتی خدا خواسته باشد گفته، نیت کرده باشید اگر شما می توانید نمازاتان همش وقتی خوانید، زیرا شما مسافر حساب نمیشید وقتی که مدت شما معلوم است، وقتی که شما نیت اقامت کنید. هر شخص غریب هم در کجایی که باشد از 15 روز اگر زائد می ایستادگی باشد نیت اقامت کند. نیت اقامت همین که من همینجا 1 ماه می ایستم، می تواند اون نمازاش وقتی خواند. بنابر نمازهای شما درست است تا وقتی که آزاد شدن خواندن گیر. انشاءالله که آزاد شدی، خانه که قصد بازگشتن کردی، در راه بعد از آن قصر می خوانی. خداوند نجات یا دادر عزیز حبیب الله خان، خدا سلامت باشی. انشاءالله فایده کردی، قرآن حفظ کردی، باز انشاءالله خرسندی ها در پیش است. بابایشان پیشوای دین مبین اسلام، خداوند شما را همه وقت در پناه اسمتش نگه دارد. و از شما خواهش میکنم که به یک سوالی که ما را امروز به تشویش آورده است، التماس همین جمعه جوابش را گویید. کسلی داریم که او بسیار غمگین است. اگر مرد کسلی طولانی شود به مثل کور یا که فلج و او زن ندارد یا که پسر هم ندارد، آیا دخترش میتواند موی زیر ناف او را تازه بکند؟ یا که پسر میتواند موی زیر ناف مادر را تازه بکند؟ با احترام زیاد مخلص شما از دوشنبه. برادر عزیز، خداوند همه بیمارا را شفا دهد و از جمله بیماری شما را هم که کسلی وزنینی ناراحت کننده است گفتید. خدا قادر است، اگر مهلت بود شده باشد خداوند آسانش گردد و شما هم راحت یابید. او هم اگر مهلتش باقی باشد خداوند تو قادر و توانایی، چگونه حضرت ایوب بعد از بیماری طولانی وزنین شفا دادی، اینها را هم شفای کامل نصیب گردان. درباره مادری که بیمار شود و دختر نداشته باشد، شوهر نداشته باشد، پسرانش می توانند او را آب بازی درارند. البته اگر رفت و امکانیت داشته باشد یگان زن همسایه را قرار کنند یا یگان خواهر شفقت قرار کنند، او را شستشو کند، حمام کند، می شود، خوب می شود. لیکن اگر رفت و هیچ کس نباشد، بعد از آن شما یک لباس پوشانید از ناف تا زانوش محکم کنید، بعد از آن لباس روش شویتان باکی ندارد. یا که مثلا پدرم همچین است، به شرطی که از ناف تا زانوشو یک ازار سفید پوشانید یا یکان ادیال پرتایید، بعد از آن آب رفته. امروز دستکای ریزینی هم هست، دستکار دستان ده اندازید، بعد از آن بدناش شوید می شود. اما زیر ناف او را گرفتن حاجت ندارد بشن. او برای آدم صحت است، او تکلیف سنت است گرفتن موی زیر ناف یا موی زیر کش، این برای یک آدم صحت است. اما برای کسی که خودش این امکانیت ندارد، ضرورت ندارد که این کار کسی دیگر انجام دهد. اگرچه حضرت دام الله محمدی خدا رحمتشان کنه، خدا نگهشان داره، اجازت داد یعنی که پسر میتونه پدر سنتی کند، لیکن این امر یک چیز ضرورت ندارد این که کردنش. او میستد برای و خدا مؤاخذه نمی کند. پروردگار تکلیفات بندگی را برای هر کدام ما به قدر طاقت منبار کرده است. خب وقتی که ما طاقتی همون کار که نداریم، مثل که در وقتی کسلی طهارت ساقط میشه تیمم میکنیم، او هم ساقط میشه باقی نداره. اما شستشو کنیتان، حمام کنیتان که و هر آدم خبرگیری میبیاد. او اگر هر هفته یک بار دو بار او رو شستشو نکنید، بو میکند، آدم ها میدارن سبب نفرت شما میشود، سبب گپ شنوی شما میشود. بنابراین هر با هفته دو بار بیماراتان شستشو کنیتان بچه های خوش رو. بابایشان مؤذن مسجد با عائله‌اش میتواند در مسجد در خانه علاهده زندگی کند؟ التماس جوابش را بگردانید. خدا شما را نگه. آره میتواند.
امام مسجد، مؤذن مسجد اگر رفت و حولی نداشته باشند، در مسافرت باشند، براشان متولی مسجد یا مردم یک حجره جدا کنندیان از حجره های وقفی مسجد، میتونه در اونجا زندگی کند، میتونه از چراغش استفاده برد، حق دارد. اینه در کتاب وقفم انا محمود الفتاوی هم هست، میتونن مراجعت کنند. بابای ایشان من از مخلصان شما هستم، نامم پرویز از ناحیه رودکی. ما در حدیث خواندیم که یک حبشی ساق کوتاه پیش از قیامت خانه کعبه را ویران خواهد کرد. از شما خواهش به همین نقطه روشنی اندازید که در بعض جاها قریب بود که باعث سرزدن فتنه شود. خوب دادر از این کاری نیست که برای و اختلاف کنید و فتنه کنید. در نشانه های قیامت یکیش همین است. رسول اکرم در حدیث امام مسلم گفتند یخرب الکعبه ذو السویقتین، یک روایتی هم هست که خانه کعبه را یک حبشی پاهای کوتاهی خراب دارد ویران میکند. حتی گفتن چشم من را دیده ایستاده است که یک غشتاش میکند. خوب این نزدیک قیامت میشود. این سوال نیست که برای خاطر وای جنجال کنیم و اختلاف کنیم. این در وقت میشود که عالم اسلام مسلمان ها باقی نمیمونند و یک زمان میشود که کفر همه جا را غالب میشود. این البته پیش از فرامدن حضرت عیسی والله اعلم یا بعد حضرت عیسی قرب قیامت، نزدیک قیامت میشه. زیرا که تا یک موحد، یک الله گو در روی زمین باشد قیامت قائم نمی شود. قیامت خداوند برای بنده های بدتر و شد کافرهاش باقی که موندن موحده از بین رفتن اون وقت قائم و برپا میکند. شاید همون وقت باشه. از این سبب این مسئله اختلاف و جنجال نیست. ویران کردن خانه کعبه جای تشویشش هم نیست. یک خانه است حضرت ابراهیم ساخت، باز در زمان رسول اکرم پیشتر از پیغمبریشان ویران کردن، از سر سازش کردن. با در زبان عبدالله ابن زبیر از سر کردن، شب و حجاج بدبخت ایسرش کرد. خوب همین میشه. این ویران کردن و یگان جای دنیا را هم کلید نمی کند، ویران کردن و یگان عقیده ما را هم ویران نمی کند، باقی ندارد. امروز مسلمان های ما به جای خانه کعبه را ویران شد تشویش نشوند. از خانه کعبه ویران کردن بدتر حادثه های شده است که واید خاموش میشن، چیزی نمیگوین و خانه کعبه که وقت قیامت میشه برای و اختلاف میکنن. در گزیته ها خدا را تنقید میکنن که آوازتان نمیبرد، پیغمبرتان تنقید میکنن آوازتان نمیبرد، پیشوای دین تنقید میکنن که 10 برابر خانه کعبه اینها محترمتر آوازتان نمیبرد. برای یک خانه کعبه را کندنش تشویش اختلاف. چی جای اختلاف هستیم؟ میشود این لیکن این قیامت نزدیک میشود بشن. اگر همین روز هم شود شما که مسلمانای به غیرت نیستی که پشتی گیرید، دیدم پوره همتون. لیکن در فتنه انداختن با بلا. السلام علیکم ایشان نوردین جان. من یک مخلص دائمی شما از ناحیه غرب از قشلاق شهر نو هستم. بابا جان خداوند روح قبلگاهی شما را شاد گرداند که شما بر این فرزندان خدمتگار در اسلام به جامعه داد. مخصوص خدمت و سخنان شما بسیار تأثیر بخش است. بابا جان یک خواهش دارم، داملا محمود جان را گوید که با سوز و گداز بلند باشند، بلند و با شست گپ زند مثل شما. زیرا که سخنان شما چندین کس را از خواب بیدار کرد. پدر من در همه جمعه های شما می رود، اکنون به مسکو رفت سفر دارد. در حق او دعا کن بابا جان که کارش را برار تید. خواهر عزیز خداوند شما را و خاندانتان
و پدر بزرگوارتان نگه دار، دو سفرش مبارک کند، رزقاش فراخ کند. پدرم گفت که ایشان نوردین جان به مثل پیشتره برآمد نمی کند، ایشان محمود جان برآمد دارد. داملا محمود جان می بخشید، خفه نشوید، مثل بابا جان هم گپ زنید. خداوند زبان شما ایشان محمود جان هم براتر گرداند. بابا جان من چند سوال دارم. سوال اولم، وقتی زن کاسمتیک کرده باشد می تواند که نماز خواند؟ وقتی که کاسمتیک بعد از طهارت کرده باشد، طهارت کرده بعد از آن رواش کاسمتیک کرد، قاش کشید این وای، می تواند نماز خواند. لیکن اگر رفت اول کاسمتیک کرد، رواش کریم غفت بسیار شکید و ثانی بعد طهارت کرد، این صورت طهارتش درست نمیشه، زیرا که او کریم غفت است، از بالاش آب هم که شوید اگر او پوست رود نمیرسد، بنابراین طهارتش درست نمیشود، نمازش هم درست نمیشود. یا زنهایی که ناخناشان لک میکنند، در حالت لک در ناخناشان بودن اگر طهارت کنند، طهارتشان به او درست نمیشود، زیرا ناخن در آب نمیرسد، آب که نرسید طهارتش درست نمیشود، نمازش هم جایز نیست. از این سبب اول طهارت کنند، بعد از آن رواشان چیزی که میکنند کنند و نماز خوانند باقی نداردین. بابا جان بریدن مو در اسلام درست است یا نه؟ آره درست است، به شرطی که از کیف پایان باشه، اما من از این بیخی گردن بریدنش حرام است. این فتواها ده هم میشه، رد المختار دن بارها من در این باب، اما از بالای کیف کوتاه کردن برای شستنش آسان شود گفتن باقی ندارد، زیرا که ازواج مطهرات مادرمان بعد از وفات رسول اکرم که موهای زیبای دراز داشته مثل حضرت ام سلمه مادر من عایشه، اونها کوتاه کردن موهاشون، بنابراین کوتاه کردنش برای آسان شدن در شستشو باقی ندارد، شرطی از بالای کیف باشد. اما مثل روس ها میکنن کرات کیچ خیلی میگوین، یعنی اوش این بسیار کوتاهی بعد از بیخ گردن، این جایز نیست، برای زن مسلمان حرام است، اگر خداوند او را عذاب شمیت یادن. بابایشان آیا زنک میتواند که در بین مردان و زنان موعظه کند، آواز بلند کند؟ خوب اگر رفت خشت باراش باشد میتواند صحبت کند، عالمه باشد، داعیه باشد، لیکن بهترش در بین زنها صحبت کند، مردهای بیگانه صحبت نکند، در این سبب فتنه می شود. شاید شما هم پروا نکرده باشید، تماشابین ها هوس میکنند، چند آرزو میکنند دلاشان کتی. برای همین شما خواهرای عزیز همیشه صحبتاتان در بین محفل زنها کنید، بسیار ثواب میگیرید، اونها را حرام و حلال دین فهمونید. اگرچه قول صحیح آواز زن عورت نیست، علی قاری در شرح مشکات هم میگوید قول معتمد همین است، لیکن این زمان که از فتنه که خالی نیست، به هر حال احتیاطتان بهتر است، خوبتر است. خواهر عزیز بابایشان اگر پوچاق پیسته یا تخم در علاو پرتایی اوبال است؟ نه هیچ اوبال نیست، فقط همین که علاو میمره، پوچاق پیسته و پیازی که در علاو پرتوفتی باید تر است میمره علاو، برای همین نپرتای خوبترش یا جا جمع کنی برده یا چه خرید پرتایتان، لیکن با که نداره سوختنش هم نه اوبال است نه زیاد، اگر خاک شدگی باشد که علاو درگیرد با که ندارد. اینم در حق من دعا کنید بابایشان من حافظ قرآن شوم. با احترام مخلصی اشدی شما فیروزه 19 ساله. خداوند فیروزه خواهر ما را عمر دراز و بخت شیرین تید و باز آرزوی حافظ قرآن شدن بود، از خداوند حافظ قرآنش کنم. بابایشان جان به سوال من جواب گویید، کدام از بازی ها در اسلام جایز است؟ این سوال چندین بار تکرار شده است. هر بازی که سبب انکشاف عقل شود، سبب تربیه بدن شود، خب که باشه اینها جایز است، مثل فوتبال و والیبال و مثل شتنگ برداری و مثل تیراندازی و نیزه زنی و مثل آب بازی و اسواری و اینها همه جایز است، زیرا همش برای انسان فایده دارد، هم جسم انسان آب و تاب می‌یابد، هم با قوت و با شجاعت میکند انسان، اینا جایز. اما بازی هایی که
برای نه جسم شما فایده دارد نه عقل شما فایده، مثل قرط بازی فقط وقت گذرانی است و خلاص. مثل شهمت بازی یا نرد بازی، اینها حرام هستند، از اینا خداتان. یا مثل من کامپیوترات میره میشینه ساعت‌های طولانی زدن میگیری یک هفتمد، اینا احمقی است. این وقت شما رو ضایع کردن است. باید مسلمان یک بازی کند که در جسمش فایده داشته باشد، جسم او را آب و تاب تیاد. پیغمبر خداوند مسلمانی قوی و با قوت بهتر است از مسلمان ضعیف و ناتوان، به شرطی که این بازی ها هم باز به قمار نه انجامد. وقتی که قمار ده انجامید به حرام میشه میشم هر کدامش باشد. مثلا فوتبال دو گروه تشکیل میکنن، از هر دو جانب پول جمع میکنن، در بین میمونن، کسی که برد با پول میگیره. این حرام است. فوتبال هم درست است، والیبال هم درست است، همه شما گیمناستیکایی که میکنن این هم درست است، به شرطی که نماز باز میگن قضا نکنید. بابایشان شخص خدا به خبر بود، نماز نمیخواند، بعداً گاه نماز میخواند و گاه نمیخواند. او باید که قضاهایش را به جا بیارد، حساب خود را گم کرده است، باید چیکار کند؟ مصلحت دهید، التماس. خوب قضایی خواندن گیرد، البته معلوم است براش که چند سال نخوانده است، قضاییاش خواندن گیرد. یک سال و 2 سال قضاییش که خواند شد، به گمانش بیاد که قضایی هم بود شدگی است، یا شاید بعضش مونده باشد، این صورت باقی مانده قضایی هایی که شبهه دار است که آیا بود شده است یا نه، اونها را هر 4 رکعت به سوره خواند. نمازهای 4 رکعتی فرضه هر 4 به سوره خواند، اما شام و ویتر چه خیلی کس هم که خواند. دیگه قضایی هر قدر که خواند و گمان، البته قضایی این حسابش گم شدن ندارد. شما 10 سال نماز نخوانده یا 15 سال نماز خودش معلوم استین، چین قوت تان خواند، چند قدرش که موند و فرصت تان نرسید، کسل شدید یا که وفات کردید، خداوند او را غفور و رحیم می بخشد. وقتی که شما در فکر قضایی خواندن بودید و فقط فرصت نیافتید تمامش کنه، خداوند او را می بخشد. لیکن خدا نماز خوان شده و قضایی ها را پروا نکرده، به یاد و تم نرسید، باری هم برای نمازهای قضایی فکر نکردی، غم نخوردی، آب دیده نکردی، این صورت بدان که خدا برای اون نماز قضایی پگم من شما رو مؤاخذه سخت میکنه. از این سبب بچهای عزیز از چند سالگیتان لااقل از 15 سالگی بالاتان حساب کنه، قضاییش اگر مونده باشد خواندن گیرتان فایده میکنه، ضرر نمیکنه. زیرا که رسول اکرم گفتن روشنایی چشم من نماز است. اگر قضایی هم نشده باشد، قضاییاتان تمام شده که باشه، او حساب نفل ده میگذرد، نفل برای شما فایده دارد. در وقتی که آب خنک باشد تیمم کنیم جایز است یا نه؟ آره درست است. وقتی که آب خنک است سبب پیدا شدن کسلی ها می شود، یا که دکتر اجازه نمیتید شما را استفاده آب، مثل بعضی ها گیمرایی دارند یا بعضی ها میگن پرستاتیت دارند، اینها را شریعت رخصت داده است که آب استفاده نبرند، لطقتی خوش کنند، تیمم کنند، نمازشان خوانند. لیکن اگر رفت و آب باشد، آب شیرگرم، حتما با آب طهارت کنند میشن. تیمم در حالت خنکی، در حالت بیماری جای نشین طهارت شده میتواند. رسول اکرم گفتند التراب طهور المسلم ولو الى 10 حجج ما لم یجد الماء. خاک خود پاک کننده مسلمان است اگرچه سالهای طولانی هم باشد، مادامی که آب نیابد. نه چی معنا؟ مادامی که استفاده آب براش ممکن نباشه. مثلا من وقتا روسیه ها 40 گرادوس 50 گرادوس خنک می شود. بچه های ما در غریبی ها اونجا شرایط آب گرم کردن ندارند، آب خنک استفاده برن، البته کسل میشه معلوم استین، می شود تیمم کنند، نمازاشان خوانند، اما وقتی آب گرم یافتن طهارت کنند. بعد نمازی که به تیمم خواندن او را گشته اعاده نمیکنند دیگر، او جایز است. شخصی که کسلی روحی است به امر خداوندی کریم در آخرت جای او کجاست؟ کسانی که کسلی روحی هستند، این دیوانه میگیم ما خداوند همین ما و شما را و دوستان و خاندان ما و شما را از این کسلی روحی نگه دارد. اونها پیشگاه خدا ده هیچ خیل مکلف نیستند، اونها بعد از آن که قیامت شد در جنت جاودانی هستند.
زیرا اونها نه تکلیف طهارت است، نه تکلیف غسل است، نه تکلیف نماز است، نه تکلیف روزه است و نه دیگر هیچ تکلیفاتی بندگی به اونها نیست. اونها حکم کودک 3 ساله و 4 ساله رو دارند. بنابر همین وقتی که وفات کردن اونها رو ما جنازه‌شان میخوانیم، در نماز جنازه‌شان همون دعای کودک میخوانیم: اللهم اجعله لنا فرة واجعله لنا اجرا و ذخرا واجعله لنا شافعا و مشفعا. روز قیامت اونها بهشتی هستند. و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. خدا میگه ما هرگز بنده ها ما عذاب نمیکنیم تا براشان عقل کامل نتیم. اینا عقل ندارن. اخیر قلم تکلیف از بالای اینها کشاد، برداشتگی است. رفع القلم عن 3. خدا میگه، پیغمبر خدا میگه قلم تکلیف از 3 گروه انسان ها برداشته شدگی است. یکی از آدم خواب، من یه آدم در حالت خوابش دید که عرق خورده ایستاده، یا در خوابش دید که یه زنقت زنا دارد، یا در خوابش دید که زنش 100 طلاق کرده یا 3 طلاق کرده. اینها هیچ حساب نمیشوند، برای نه گناهگار میشن نه زنش طلاق میشود. دوم رسول اکرم گفتن از کودک نابالغ قلم تکلیف برداشته شدگی تا بالغ شدن شه، یعنی سن بلوغ. مذهب ما در آخرش 15 سالگی است و الا 12 هست، مذهب حضرت امام اعظم رحمت الله علیه. اگر رفت در 10 سالگیش احتلام شود یا موی زیر نافش براد، بالغ است او. تا همون وقت هر کاری هم که کند براش خدا عذابش نمی کند، براش خدا پگاهی نمی پرسد. اما بعد از بلوغ، وقتی که شب احتلامی شد بار اول، اعظم العذاب و بالغ حساب است. یا موی زیر نافش پیدا شد، از همون لحظه و بالغ حساب است. این جانب تا روز مرگش هر روز عمرش جواب میتید، هر ساعت عمرش جواب میتید، هر منوت عمرش جواب میتید، از روز بلوغ تا روز مرگ. وعبد ربک حتی یأتیک الیقین. سوم حضرت گفتن و عن المجنون حتی یفیق. از دیوانه هم تا هوشیار نشود قلم تکلیف از بالای او برداشته شدگی است. بعد در حالت دیوانگی هر چی هم گوید، هر حقارت هم کند، هر کلمه کفر هم گوید، حتی اگر زنش طلاق هم کند، زن داشته باشد طلاق نمی شود. نه حکم شرعی بالای او جاری نمی شود. باید نه نماز فرض است، نه روزه فرض است، نه دیگر احکامات شرعی. بابا جان بعد از نماز آیت الکرسی میخوانند. این را به ما فهمانید آیا درست است یا نه؟ آره برادر عزیز، خواندن آیت الکرسی بعد از نماز درست است. این فعل رسول اکرم است. پیغمبر خدا خوشم برای ما تعلیم دادن که من قرأ آیت الکرسی دبر کل صلاة مکتوبة لا یمنعه من دخول الجنة الا ان یموت. حضرت علی روایت میکنند هر کسی بعد از نمازهای فرض آیت الکرسی را خواند، خداوند از درآمدن بهشت او را چیز باز نمی دارد مگر مرگ. ببینه کسی این وظیفه ورد کند، آیت الکرسی را خواندن شه بعد هر نماز تا آمدن مرگش، با این حدیث رسول اکرم او بهشتی است. این حدیث نسائی هم روایت کرده، ترمذی هم. خوب حدیث های دیگری هم هست. به هر حال بعد از نماز شما اختیار داره. فرض که خوانده میشینی تسبیحاتان میگویی 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله، 33 بار الله اکبر، 1 بار لا اله الا الله وحده لا شریک له. بعد آیت الکرسی رو میخوانه، بعد از آن دعا میکنه، میخیزه، بس سنتاتان میخوانه. یا اختیار داره که بعد از فرض سنتاتان میخوانه، مثل که ما میخوانیم. علی قاری اینم اجازه دادگی هستن، در سنت ها رو میخوانه، آخر نماز که شد میشینه تسبیح ها رو میگه، آیت الکرسی رو میخوانه. فرق نداره خواه اول آیت الکرسی خوانه بعد تسبیح ها رو گویه، یا اول تسبیح ها رو گویه بعد آیت الکرسی رو خوانه. ثانی بعد دعا کرده خسته رفتن میگه بسیار ثواب میگیریم. چند آیت الکرسی بهترین آیه قرآن است. رسول اکرم باره حضرت ابی بن کعب پرسیدن که آیا میدانی که بهترین با فضیلت ترین آیه قرآن کدام است؟ حضرت ابی بن کعب گفتن الله لا اله الا هو الحی القیوم.
حضرت دست مبارک در شانشان زدن، گفتن مبارک باد به تو علم، گفتن خوب دانستی، گفتن بنابرای خواندن این فایده های زیادی دارد. عزیزان من، شما اگر بعد هر نماز آیت الکرسی رو خوانه، انشاءالله جن ها به شما زیان نمیرسانند. اگر خانه‌تان در آمده وقتی خواب روی آیت الکرسی خوانه، هیچگاه جن ها به شما زیان نمیرسانند. این بسیار فایده دارد. در این اگر به یادم باشد سالهای گذشته من 1 ساعت فقط در فضیلت آیت الکرسی و ترجمه و تفسیر او صحبت داشتم که نوار فرسار پرسه تفسیر و ترجمه آیت الکرسی رو به شما میتیم، فضیلتاش هم بشه اونجا من گفتگی هستم. بابا ایشان من از ناحیه خوالینگم، التماس سوال من ده جواب تید. نام منم میکائیل گذاشتیم، میرکائیل یا میرکامیل که خوانده نمیتونم. بنابرای بچه های عزیز خواهش میکنم شما مکتب ده نقص خوانید، این که از برادر خطش خوانده نمیتونم. آخر لااقل خط نویسی رو خوب یادگیری مشق کنید، با سواد و با معرفت شوید. من خطاتون خوانده نمیتونیم، با آزار میابید تامشم. اگر میکائیل باشد، نام میکائیل درست است، زیرا که معناش بنده خدا گفته گپ است. حضرت جبرئیل و میکائیل از جمله ملائکه های مقربند، بنابر او رو تغییر دادنش هیچی حاجت نیست، معناش بنده خدا، بنابر درست است، او رو تغییر نمیتیم ما. اما بهترین این نامی که من میخوام برای شما گویم، پیغمبر خدا اونو برای ما تعلیم دادن و حتی تشویق کردن که فرزنداتان این نام گذاره چی است؟ عبدالله، عبدالرحمن، عبدالرحیم، عبدالقهار، عبداللطیف، عبدالودود، عبدالواجد، اسماء الله. بعد از اون نامهایی که هم مشتق از مصدر حمد باشد، محمد جان، احمد جان، محمود جان، این نامها رو باید گذاشت. خوب لیکن معناش درست است، با که ندارد که گذاشته زران نداره بچم. اگر میرکائیل باشد، میرکائیلش نه، میرکائیلش درست نیست، زیرا که این معنا نداره. میرکائیل خیلی میرکامل باشد، میرکامل باشه این شم یا معنا دارد. اگه کامل میر گذاشتیم ده خیلی همه میاوی میشه، تا هم یکی در خوانین میر میشی، بیشتر خوانین ده میری خوانین بداخی. بچی خوب خدا نصیب کنه. بابا ایشان من یک مادری 6 فرزند هستم و یک شوهر دارم. مردی می باشد که خدا به خبر، نه نماز میخواند و نه روزه، نه کودکاش نگاه میکند و بالای این 6 ماه میشود که باز زن گرفته برآمده رفته است. بابا جان چه کار کنم؟ گشته آمد، با او زندگی کنم یا نه؟ در حق فرزندان من دعایی میکنه. خداوند این خواهر همراه با فرزنداش سلامت دارد و رزقاشان فراخ کن و فرزنداش فرزندای بناموس و جوان مرد خوب بوای و کمال رسان، مثل پدرشان بارین فاسق و بدبخت و بی غیرت و بی ناموس نکند. خوب کن برای نماز نخواندنش و برای روزه نگرفتنش مادر امروز شما شکایت نکنه، زیرا که اکثر مردم تاجیکستان ما نماز نمیخوانند، روزه نمیگیرند، اگرچه دعوای مسلمانی میکنند لیکن نماز روزه براشم نیست. شما شوهرتان پرسی اگر به نماز باور داشته باشد، به احکام اسلام عقیده داشته باشد، زندگی کنید، زندگیتان درست است. اگر گشته بیاد با او زندگی کن. اما اگر به نماز باور نداشته باشد، گوید که برای من مسلمانی چی در کار است، اون صورت او کافر است، نکاح شما اصلا با او درست شدگی نیست، بنابر که آمد او رو شما قبول نکنه. خواهر اول مسلمان شود، بعد از آن نکاح از نو کنید، قدیش زندگی کنید. لیکن گوید که نه الحمدلله من مسلمان و همیشه باور دارم، یا روز انشاءالله نماز میخوانم، اون صورت زندگی کردن گیرید. به خاطر 6 فرزند منم خواهشم از شما این است که زندگی کنید خواهر عزیز. لیکن فهم مانیدش ملایم شاید در روز خدا توفیقش میتید و نماز خوان میشود. خوب که نماز خوان نشد، او فردا در دوزخ میسوزد، شما خدا خیر بهشت با یک مرد خوب صالح میگیرید. خدا خیر عزیز در اونجا جدا میشه و خلاص میشیم. بابا ایشان اگر کسی گفت که من از اسلام بیزارم، من اسلام را نمیدانم، چی میشود؟ او کافر میشود.
کسی که گوید من از اسلام بیزارم، من مسلمانی رو نمیدانم، او کافر است. زیرا تمام فتواها دا میگوید و من لا یرضا بالایمان فهو کافرون. رد المختار دم عالمگیری دم، کسی که راضی به اسلام نباشد او کافر است. رسول اکرم تن ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد رسولا. بعد این کلمه های شوخی نیست. حال بعضی منصبدارهای ما اندک منصب او چسکوای شده است، یا یک مفتش آنچنان که بعد از حد میگذراند که این کلمه ها رو میگه، حالا که او مسلمان، او به نکاح مسلمانی زن گرفته است، او مورد جنازش میکنن، خودش در یک لحظه کافر میکند. این در تمام فتواها کسی گوید که من مسلمانی رو نمیدانم یا من از مسلمانی شما بیزارم و کافر است. او تا از نو کلمه عرضه کرده تجدید ایمان نکند، نکاح نکند، زندگیش با همسرش حرام است. اگر با همون عقیده مراد او جنازش درست نیست. تمام فتواها این است. خب ادبگاه محبت ناز شوخی بر نمی دارد. او یک خدای بزرگوار است که نه ناز و شوخی مفتش می بردارد، نه حاکم می بردارد، نه پرزیدنت می بردارد، نه ملا و نه ایشانه. این گپا رو در پیشگاه با عظمت خدا قدرت تواناییش ببینه یه پانی را چی تو کرد. در یک چشمک زدن بایترین دولت دنیا را به قشاقترین دولت دنیا مبدلش کرد. و این کلمه ها شوخی ندارد. هرچی شوخی دارد احکام دین و ایمان شوخی ندارد. السلام علیکم بابایشان، من طالب علم باشم، اهل عائله‌مان مرا به چیل یاسین رفتن نمیمونند. خصوصا پدر و مادرم میگوید که یاسین زیانی بیمار به تو بر این جوان تاثیر میکند. بابا جان من چیل یاسین روم یا نروم؟ نه نرو. وقتی که پدر و مادر راضی نیست نرو بچم. زیرا اطاعت پدر و مادر بر دوش فرزند بالاتر است از چیل یاسین رفتن. چیل یاسین نه سنت است نه واجب است نه چی. خوب اگر غیر شما دیگر کس باشه میره میخواند، لیکن اگر پدر و مادر اجازت ضرر نداره، رو یا برادری مسلمان سوری الحمد بالاش خان کف کن ثواب میگیری انشالله. لیکن برای چیل یاسین پول گرفتن، پول اول قرار کنی بخوانی سوره حرام است. این پولش بابا جان لباس را شویند پی آب منی در آن مانده باشد، آن لباس نمازی می شود یا نه؟ یعنی آب منی است یا خون است یا خوب نجاست است در لباس رسید، او رو شوشتیم 3 بار تازه، اما داغش مون. این کس اون بچی خردسال پی گفته این داغش مون، اثرش مون، نمازی می شود لباس یا نه؟ آره می شود، زیرا باقی موندن داغ یا اثر ضرر ندارد. و این بقی اثر یشق زواله بالماء، مختصر در اکثری بچه ها خواندگی هستند. یا من لباس تانده خون رسید، البته خونم تا به آینده تر نکنین نمی رود، شویتون داغش موند ضرر ندارد و این لباس نمازی می شود. درست نماز خانم بگو. بابا جان من نماز پیشین را خواندم و بعد از چند ساعت وقتی نماز عصر شد پیشاب میکنم و خلاص. در وقتی طهارت کردم پاهام هم شویم. آره وقتی که پیشاب کردی دادر عزیز مستحب کن. خوب نماز عصر که طهارت کردی با طهارت پره کن، پاهات هم میشوی، دستات هم میشوی، دهنت هم میشوی. حالا بعضی آدم ها طهارت دست و رو رو خیال میگیرن که همین رو رو میشوی دستا خلاص پاشان نمیشتین. این تو نیست عزیزان من. طهارت دست و رو مثل همین طهارت کامل است، فقط مستحب نمیکنی، یعنی عقیب تا نمیشویی پیشت کتی اگر پیشاب نکرد باشی. مثلا یه آدم ساده بوده ده هم بادش هم که میبر آمده یه هفته آبا کنیش میشتن عقیب شد. او اسراف است. ولی در بعضی کتاب میگن که اما اسرافش انوی است. برای باد قفار شوشتن شرط نیست عقیبه، اما طهارت کامل میکنی، دستات تا بند دست میشویی، دهنت 3 بار آوگردان میکنی، بینی رو 3 بار آوگردان میکنی، رو میشویی 3 بار، خوب دستا رو تا آری 3 بار میشویی، مسح سر میکنی، پا رو هر دوش میشویی، انا بعد نماز میخونی. اگر پا رو نشسته نماز خوانی نماز درست نمیشه، شنی پا فرض است دادر عزیز.
بچه های خوشرو هم اصل این تارت دست و رو فقط در این اصطلاح ما تاجیکاست، این در کتاب ها نیست. این بابا جان شخصان را میبینم که پیشاب میکنند و اما خود را قاق نکرده غسل میکنند، غسل آنها درست میشود یا نه؟ البته درست میشود غسلشان، لیکن پیشاب کردن و پیشاب اگر در لباس چکد لباس به نماز میکند. بنابر وقت کسانی که پیشاب میکنند کوشش کنند خوششان خشک کنند. پیغمبر خدا گفتن اکثر عذاب قبر از پیشاب میشود. کسانی که در کوچه ها راستا پیشاب میکنید شما دانید که خیلی عذاب سختی در خانه قبر شما منتظر است. بنابر همین همیشه من سلفیتگاه خوشروی کاغذی برآمده است ملایم کیسهاتان ده همیشه گیرید، وقتی که در راه هست در یگانجا ناراحت میشه پیشاب میگه حتما به او قاق کنه خودتان خوشرو، بعد از آن خیزید و راستا هم که باشد ضرر نداره حالتی در کوچه راستا پیشاب کردن، اما خودتان خوش کنید. چکیده اگر رفت و 1000 تانده چکد یا بدن تانده چکد دانید که پگه عذاب سختی قبر در رو میشه. قبر عذاب دارد. این قبر کمری مفتشای اینا نیست، و کمری دهشتناکی مفتشای خداست. رسول خدا گفتن استنزهوا عن البول فان عامه عذاب القبر منه. خودتان از پیشاب همیشه احتیاط کنه، کوشش کنه پیشاب در لباساتان نرسد، در بدنتان نرسد که اکثر عذاب قبر از پیشاب است. بچه‌های خوش رو احتیاط کنید در این باب. بابا جان من نمازم را خواندم، به خانه آمدم دیدم که پیشابم برآمده است، نماز از سر خوانم؟ آره از سر خوانم، چه وای نماز درست نشید. مادرم نمازهاش شیشته میخواند، اگر راستا خواند در وقت رکوع سرش درد میکند، دولینش بلند میشود. چی تو خواند؟ شیشتگی خانه ضرر نداره، اشاره کنه، اشاره سجدهش رکوعش اشاره کنه. زنی که حامل دار است نماز راستا خوانده نمیتواند، شیشته خواند یا نه؟ خوب وقتی که راستا امکانیت نداشته باشد راستا نیت کنه و به شیشتگی خواند، اما نیتش راستا کنه، زیرا که نیت قیام فرض است در نمازهای فرض. بابا جان نماز پیشین را عصر گفته نیت کنم میشود یا نه؟ خوب وقتی نماز پیشین مسجد آمده شما میدانی که نماز پیشین، اما وقتی نیت کردن زبان تانده نیت کردن 4 رکعت فرض عصر آمد نماز درست میشه. وقتی که میدانی که فرض این وقت میگی خواه عصر میگی خواه دیگر این باکی ندارد. بنابر در نماز تعیین نام نماز گفتن شرط نیست. نیت از زن من اصل نیت به دل است. شما راستا بالای جای نماز ایستاده به قلبتان به دلتان متوجه به سوی پروردگار شوی که خدای عبادتی که الان برای من فرض کردی اداش میکنم، همین خودش نیت است. اما به زبان گویی نیت کردم فرض نماز این وقت خواه پیشینه خواه عصر رو آوردم به قبله، قبله به جهت کعبه خالصا لله الله اکبر گویی. بابا جان در وقت اقتدا کردن با امام نام امام هم گیریم یا پسر باشد گوید که به پدرم اقتدا کردم؟ نه داده رسید، شر نیست این گپا رو گفتن. همین رو آوردم به قبله، قبله به جهت کعبه اقتدا کردم به همین امام گو خواه پدر تا خواه تقایی تا خواه همسایی تا شدم میگرد و این شر نه نام امام گرفتم. چم بچه خوب بدای طالب علم بدای نه طالب علم تا ملا میشن که خونیجگر میشن تشویش میشن. بابا جان بعضی جاها در شخصان گوش و دم سگ را میبرند، آیا این گناه نیست؟ نه اگر عرف باشد اول فایده داشته باشد بریدنش باکی نداره، زیرا که گوشی دراز بعضی وقتها سببی آزار همون سگ میشه، دیگه سگا میخواین میکننش، از میشد شاید به خاطر همین کوتاه میکنن که یگان سگ دیگر گوش نکند و نخواید. وقتی که عرف باشد باکی ندارد. این بابا جان در وقت علف درو کردن مار از پیشم براید، آن را چیکار کنم؟ گیر در بغلتان دوز. چی خوب او این مار از کجا که براد کوشش میشن ویا. پیغمبر خدا گفتن اقتل الاسودین ولو کنتم فی الصلاه، مار و کژدم گفتن درون نماز دم که باشه کشه. وقتی که در درون نماز پیغمبر کشتن مار اجازت داد، در اون علف درو به طریق علوم میکشیدن.
بعد تماشا کرده مسیش یا سنگی دست ریزن وقتی که کشتی خاطر جمع بشه بعد به حضور دراو کردن میگیری اما نه کشتیش اگر تشویشی که با نگزم گفتم نه بچه های خوش رو از دشمن حذر گفتیم و مار دشمن از ما رو کجدم رسول اکرم حتی در این نماز گفتن کشه من نماز خواندیش تا که یک مار یا کجدم پیدا شد در حالا یکم سنگه یکم جای در تار سری دو تزنباره با نماز خواندن گیر کلید نکن نمازتا خب این بچه خوب بوده یکم چند این 16 سوال نوشته این همین وقتی ما رو تاشا هم میگیر غیرین بابا جان در وقتی تکبیر گفتن از لبم یا از دندانم خون آمد نماز خوانم یا رفته طهارت کنم البته رو طهارت کنم چون وقت خون کی بنواد طهارت میشه کنه با اون دیگه نماز رو طهارت کن اما تکبیر گفتگی میشه بعد بیا نماز تخون بابا جان بالای گوسفند سوار شوه مثل خر و اسب درست ای چی خوب بوده این نه بچی ناز نه درست نیست میشم هر چیز برای سواری هست خداوند برای سواری اسب و اشتر و خوب خر برآورده است من قوتاس برآورده است اما این بوز و گوسفند برای سواری نیست گاو و برزگاو برای سواری نیست حالا یک زمانهای قدیم یک آدم برزگاو سوار شده بوده است میگه خداوند برزگاو به زبان حال این حدیث صحیح است به زبان درآور روش گردم به سوی صحابی گفت که ای انی لم اخلق من خدا برای سواری نآفریدم من برای جفت کردن هستم نه برای سوار شدن از این سبب اینها رو سوار شدنشان خوب نیست امچن هر مخلوق خداوند برای یک چیزی آفریده است خدمتی میکنه دو ریشه درخت به زیر حاجت خانه رفته باشد میوهش حلال است یا نه آره حلال است ریشه درخت به حاجت خانه رفته است یا که از حاجت خانه پیشاب نجاستش آبش میبرد میره درونی پاپالیز ده پمیدار بادرینگ ده همون حاصلش درست است یا نه درست است اوش کراهت نداره بچی خوبه پدر یا مادر گوید که بچم همین هفته به نماز جمعه نرو ما سخنی آنها را رد کنیم یا نه نه از جمعه درو گپی اونها را نگی پدر و مادر اگر فرزند فتوا ده میگوید گوید که مسجد نرو نماز ده نرو یا شام خفتن است شب نرو من گپش اطاعت نکنه رو میگه اما برای مکتب بچه ها من خواهش میکنم که در روزهای جمعه اگر درسای ضروری داشته باشند درساشان خوانند بعد از درس پیشیناشان به خانه‌شان بخوانم چم اما اگر وقتهای تعطیل باشد مسجد روان نمازاشان جمعه رو گوش کنند صحبت شنوند اینجا اطاعت پدر و مادر واجب نیست زیرا رفتن مسجد نماز جماعت و جمعه فرض است اطاعت پدر و مادر در این صورت واجب نیست اطاعت هیچ کس واجب نیست نه اینکه پدر و مادر بابا جان کمپیرها میگویند که موسور را با خاکستر در یک جایگی نپرتو که او بالای شادی و غم یک جایی میشه و خیلی ضرر نداره شادی و غم هم از جانب خدا هست این گپای کمپیرکای ما بچی خوشرود وقتی تو ملا بچی گپ کمپیرکا رو نگیرخین موسورا رو در لینچه جمع کن بر در جامون ماشین که آمد در ماشین بار که برود اما موسور در آب پرتافتن این گناه های روی کمپیراسیو این کمپیرای خدا زاده که بجای وقت بیان که بچه موسورا رو در آب نپرتا او بالای این درسته امروز اکثر مسلمان ها موسوراشون در آب میپرتاین در کانال میپرتاین این در لعنت خدا گرفتار میشن هم در سلامتی انسان ضرر دارد که همه آب مردم میخورد کسی که همه موسور روی آب آمدن شده حتما لعنت میکنه خدا لعنت کنه کسی که اینو پرتافته گفته آخر تازگی از ایمان از خداوند پاکیزه است از بندگانش پاکیزگی رو دوست می‌دارد بنابر هر کدام خانه داره بچهای عزیز عاشقان مدرسه محمدی همسایه ها کسانی که در لب کانال زندگی میکنه اگر موسورهاتان پس مونده هاتان در آب پرتاید لعنت خدا بر شما لعنت پیغمبر بر شما لعنت ملائکه ها بر شما لعنت همه نمازخانه بر شماست آخر این انصاف هم نیست
این کمپیرای مادرای عزیز اینه گویند، پدرای مهربان اینه گویند، بچه ها و کلیناشان میگن که بچه من بوسه تو در آب نپرتا. اوبال است، این اوبال است. بنابرای بچه های عزیز خاندان تان تاکید کنه اینا رو دوام چکری کنه، حولیات تان در چکری پرته یک روز میپوسد ثانی زمیناتان برآورده با پند میکنه، یا لینچه ها دانتان گیرید یک جایی که چکری نادرکار است، همه دو اما در آبی که می نوشم. من همه کانال پیشخانی ما ده، حتی بعضی ها میگوین که ما رودوش کمبی گوسفند دیدیم که باید کانال همه از پایان آب میخوره. آخر امروز اکثر کسلی های زرپرمیل و دامن عظمی افلاسی میشود. آخو سبب پیدایش میکروب های زهرآلود در آب میشود. اگرچه شریعت و آب حرام حکم نمیکند، لیکن کننده این کار لعنت میکنه شریعت. پیشتر هم یک سنگ اسپیدیسی خدازده بود، دورای شوروی ده میگشت همونا رو یک جریمه پریمه میانداخت. آخه محترم قانون برارای ما تا بچه ها رو از 18 ساله من کرده، نه اینها ده قانون برارای اما اونها رو طرفداری کنیم، تعریفشان کنیم. بنابر رئیسای محله بشم اینا رو سخت گیرتان. بابا جان در سر زمین باشیم به جای نماز خانیم رخصت است یا نه؟ آره رخصت است. در سر زمین خودش پاکیزه است، نماز خانه بچم بالاش ده جایز است نماز خواندن. شد وجودش رحمت للعالمین، مسجد او شد همه روی زمین. پیغمبر بزرگواری ما بالای جای نماز ده نماز نخوانده رفتن. اصحاب پیغمبر فقط در بالای ریگ سجده میکردن. بابا جان در کتاب تاریخ عمومی گفته است که پیغمبرمان در سال 570 تولد شده است و در سال 62 وفات کرده، 632. آیا راست است؟ خوب اختلاف است بچم. 570 بعضی ها میگویند، بعضی ها 571 میگویند. به هر حال ما همین قصه میدانیم که رسول اکرم روز دوشنبه در 12 ربیع الاول یا اینکه 9 ربیع الاول در سال عام الفیل در مکه مکرمه تولد شدند. خوب اکنون بعضی مورخا این بسانه حساب کردن به میلادی گرداندیان 20 اپریل یا 21 اپریل سال 570. بعضی مورخا 570 میگن آخرش، بعضی ها 571 میگن. من ایمان ابوالحسن الندوی سال 571 میگوید. من این صاحب رحل المختوم و دیگرها 571 میگن. به هر حال این چیزی مهم نیست. از این خدا پیغمبر شما رو نمیپرسه دادر عزیز که پیغمبر من کدام سال تولد شد. این ضرورت ندارد. خوب است مورخا شاید سالش ده ماهش اختلاف کنن، این ضرور نیست. این اثبات ما خودمان بارها من صحبت کردم چگونه که رحیق المختوم صاحبش میگوید 571. خوب بار دیگر کدام وقتی 70 هم من گفتگی هستم ماه اپریل سال 70. یعنی این قول صاحب فقه سیری، این نامش خاطر به فراموش خاطرش دارم، حسن ابوالحسن الندوی است. به هر حال رسول اکرم در فصل بهار در 12 ربیع الاول یا یکی 9 ربیع الاول در روز دوشنبه به دنیا آمدن. فصل بهار بود. برای آن عزیزان میگم پیغمبر خدا در بهار تولد شد که چگونه بهار زنده کنندی زمین های مرده است، با برآمدن سبزه ها و گل های تر و تازه محمد هم تولدش زنده کننده دل های مرده به نور ایمان و قرآن شد. بنابر رابطه هست بین این. پیغمبر بزرگوار ما 63 سال عمر دیدن. در قرآن کلمه آب 63 بار ذکر شده است. مثل که آب سبب حیات در روی زمین است، بعثت پیغمبر بزرگوار ما هم سبب حیاتی جاودانی برای پیرواش است در روی زمین. خلاصه همین افشم. خب برادر ما بابا جان بچه دار شده است، نامش کشاورز مانی می شود. کمپیران میگویند این نام در کودک وزبینی میکند. او کمپیر نامقبول کرده. کشاورز میمونی، دهقان میمونی، کاری تو موندن میشن. لیکن نگفتم که بهترین رسول اکرم نام عبدالله گفتن، عبدالوهاب گفتن، عبداللطیف گفتن.
خوب وقتی که اگر رفت و همون نام برای شما معقول باشد، با که نداره کشاورز معنای دهقان، خداوند آدم خوب و دهقان و ثروتمند شود. بابا جان به این سوال من جواب گویید. بعد نماز عصر و پیش از نماز شام قرآن خوانیم درست است یا نه؟ آره درست است. کی که میخوانی خواندن میشم قرآن تکرار کن. شخصی بیگانه را آتخان و عکخان گفتن درست است یا نه؟ نه درست نیست بچم. در شریعت عکخان و آتخان و آچخان نیست. این خیلی گپو. اگر شیرخوره باشد عمکی گفتن درست است. خوب می شود. مثلا شما از یک مادر شیر خوردید، او بیگانه است، شوهر او برای شما حکم پدر دارد، برادری همون شوهر شما در حکم عمکی را دارد، این ضرر ندارد، زیرا که شیرخوره هم مثل نسبی حساب است. یحرم من الرضا ما یحرم من النسب، رسول اکرم تا. اما یک آدمی بیگانه را عکخان من گویی، بعضی خواهرها هم هستند، یا یک آدمی دیگر آتخان گویی آچخان، و اینا درست نیست. میشه ورو نکاحش درسته. مثلا یک خواهر یا بچه را عکخان میگیرد، اگر هفتو نکاح کنی یا دیگر چون گیرن نکاحشان درست است. یا یک کس آتخان میگیرد، اگر هفتو همون نکاح کرده به نکاح مسلمان نکاحش درست است. این در اسلام نیست. آتخان و بچه خان و مادر خان این گپا نیست در اسلام. خوب همچون کلانسال احترامش کن، ضرورت نداره آتخان گفتن و عکخان گفتن. بابا نیتی غسل را نخوانده به همراهی زن آوازی کنی درست است یا نه؟ آره درست است. همین جایی که قطعی زنت آوازی کنی حمام درام بدی، هوا خودش نیت حسابه. نیتی غسلی که من در کتاب ها است و فرض عین چارگوی خواندن شر نیست بچم. نویت ان اغتسل غسلا من الجنابه رفعا والحدث است. این اولش که این هیچ که نمیدانه، هم الله هم درست خواندش نمیتونه. اینا آخه همین دوری حمام به نیتی آوازی میخیزی سحری که همیشه من جنوب شدم، همسرم که علاقه جنسی کنم که از ما بازی کنم از جنابت پا، همین خودش نیته میشم. کمپیر قدید درا پشتکات وای مال تو پشتای وای ما در سرت آبرز آمدن گیر. ها بچی خوشرو. در حالتی تنها بودن جنابت شد، نیتی غسل را خوانیم یا نخوانیم؟ ای کاری تو میخوانیم بخیلی خواندن گیر. بچی ساده بود این. همین سوالی اولنگی فهمیدی که کوش چیه بچم. بابا جان ما یک گروه مخلصان دائمی شما هستیم از شهر دوشنبه. ما شنیدیم که این جمعه آخرین جمعه شماست، گویا شما بیمار شدید و دیگر برآمد نمی کنید. آیا این حقیقت دارد؟ البته این وقتا باز فشاری از کجا خداوند برای ما اینم نصیب کرده بود، شکر پروردگار. گاه فشارم بلند میشد، عصبی میشم. از این خاطر در زبان و کلماتی در کاری نمی بیاد. برای مولا محمود جان اکثر وقت می برایند. دیگه حوصله‌ام هم گرفته است و به همین حکومت دارا جنگ و جنجال هم حوصله‌ام گرفته. دیگر بابایشان ما هم صنفان داریم که در یک صنف میخوانیم اما بعضش نماز نمیخوانند. آیا ما با اونها دوستی کنیم؟ البته ضرر ندارد. نماز هم که نخوانند شما با اونها رفیقیتان کنید، دوستیتان کنید، لیکن به شرطی که اونها رو ملایم نصیحت کنید. زیرا دوست همون دوست است که دوست از راهی بد میگرداند. دوست همون دوست است که چیزی که برای خودش دوست می‌دارد برای دوستش هم اون رو دوست می‌دارد. مثلا شما می‌خواهید که از عذاب دوزخ خلاص شوید، کوشش کنید رفیقاتان هم از این خلاص کنید با نصیحت کردن. خوب یک بار دو بار گفتی نگرفت، قهری نشو، ادامه دادن گیره دوستیتانه، جورگیتانه ملایم. لیکن اگر رفت و دوستی باشد که شما را به راه بد دعوت میکردگی باشد، به پیراز کشی، به نشه کشی، به ناس کشی دعوت میکردگی باشد یا بزنه که بازی، از اینها دوستی رو بریتان، با اونها دوستی نکنیم. چند بابا جان نام من دلشاد است و نام رفیق هم ابوبکر و نصرت الله و من میگویم که نام دلشاد کتابی هست یا نه؟ اگر نباشد خواهش میکنم به من نام دیگری پیشنهاد کنید. بابا جان در دست من کلمه الله برآمده است و بعد این نماز به شما نشان دهم یا نه؟ ندادن. از حاجت اسکلر من بسیار دیدم، هر یک سال پیشتر قریب هر هفته این چیزا می آمد نزد من. الله نوشتگی در پاش و در دستش و در پیشانیش.
این با که نوشته است اون نابود میشه میره. اما برای شما میگن که نام هاتون همش نام خوب است، ابوبکر هم، نصرت الله هم، دلشاد هم نام خوب است. خداوند همیشه شما را شاد و خرسند دارد. این نام عوض کردنش حاجت نیست. خوبه که وقتی ما هم تمام شده بود است، از یک گذشت اینجا باز مکتوبای دیگری آمده است. خدا خیر داره، من دستی مولا محمود میتیم با شما ده خدا خیر جمعه های دیگه خوانده میتید. در اینجا صحبت خود به پایان میرسانم. اولا از خداوند مهربان دعا میکنم که جوانایی که مکتوب ها را برای ما ارسال کردند فرستادند، خداوند ثواب طالب علمی را برایشان نصیب کند و برای شما شنوندگان عزیز ثواب سامعی و شنوندگی را نصیب گرداند و برای ما باشد ثواب کتاب بینی و داعیگی را نصیب گرداند. پروردگارا به حرمت اسماء حسنات بیمارای اینها را شفای کامل عاجل نصیب گردان، به فرزنداشان و فرزند صالح نصیب گردان، مسافراشان و جوانایی که الان در بیرون از ما التماس دعا کردن برای سفر کاریشان، خدایا اینها را در مسافرت ها سلامت دار و سفرشان به خطر گردان، رزقاشان فراخ گردان و بعد از انجام سفر سالم و غانم به خاندانشان بازگردان. اللهم انت الصاحب فی السفر و انت الخلیفة فی الاهل والمال، استودعهم الله الذي لا تضيع ودائعه. یک دادر عزیز مخلص هم هست برای ما، هم مرید است و هم خدمتگار اسلام است، رجب علی مولا فیض الله را پسرشان در مسکو یگان ناراحتی بالاشان دامدن التماس کردن که براشان دعا کنیم خداوند رجب علی دادر ما را همراه با برادراش و پدر و مادرش خاندانش از آفتا نگه دار. خدای این تشویشی که بالاش دامده است من نمیدانم چی است، تو میدانی، براشان آسان گردان و اگر ناراحتی باشد خداوند از بالاشان دفع گردان. پروردگارا دیگر جوانایی که در دور از وطن است اونها را همشان سلامت بدار و زندانیاشان از زندانها خلاص گردان و قرضدارهاشان از قرض رها گردان. و این چنین دیروز جوانی آمده بود از نام اکرام، همسایه ما که این قشلاق پایان زندگی میکند، براش التماس خداوند اکرام جانم همراه فرزنداش در مسافرت ها سلامت دار و رزقاشان خوب کن. این قضای الهی است. وقتی که ماه مارس اپریل شد جوانای ما مثل پرنده هایی که تیر ماه به جای گرم میروند و زمستان به جای گرم، باز تابستان به جای سلخین، باز وطن دویمشان که روسیه شده است روان هستند. خداوند حکومتدارای روسیه را هم انصاف اتیاد که این جوانای ما را، این مردم عزیز ما را، هم وطنان ما را آزار نتیند. با شنیدم که حکومت روسیه هم بعضی دپوتاتاش پیشنهاد کرده بودند که باید ویزه شود بین حکومت روسیه و تاجیکستان. خداوند این نشود و الا برای شما جوانا خیلی مشکل میشد، زیرا امروز قریب اکثر مردم تاجیکستان ما زندگیشان از حساب روسیه است. اکثر شمار خاندانشان تأمیناتشان از حساب روسیه است. بنابراین خداوند انصافشان تید و این قرار قبول نکنن و با شما معامله خوب کنن. خداوند حکومتداراشان انصاف و توفیق کرد. الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بآثار الأنوار وزين أرواح المشتاقين بزينة الأفكار وشرح صدور المحبين بالمعارف والأسرار ووعد المؤمنين جنات تجري من تحتها الأنهار وأوعد على الظالمين بعذاب النار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده
الواحد القهار. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله المختار، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين الأخيار، وعلى الإمامين الهمامين بالبلاء صابرين وبالقضاء راضين، هما سيدا شبان أهل الجنة في الجنة، أبو محمد الحسن وأبو عبد الله الحسين. أيها الناس، الدنيا دار ليس لها مدار، ومحل ليس لها قرار، فبادروا بالتوبة والاستغفار، واشتغلوا بالطاعات والأذكار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان، سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولكم ما في القرآن، ونفعنا وإياكم بما فيه البيان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم يا جبار يا ذا البطش الشديد دمر على أعداء دينك وشتت شملهم وفارق جماعاتهم. اللهم من أراد أن يخذل الإسلام والمسلمين فاخذلهم. اللهم من أراد أن يكيد للإسلام والمسلمين فسلط عليه سيف انتقامه. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم وندرأ بك في نحورهم. خدایا این بندگانت خصوصا این جوانای زیبا که به خاطر ادای نماز جمعه و به خاطر شنیدن سخن حق از راههای دور و نزدیک در این روز هوای سرد و خنک بالای زمین سرد و خنک نشستیان و رو به سوی تو دارند و چشم امید به درگاه با عظمتی تو دارند. خدایا هر مراد و مقصود که داشته باشند و مقصودشان رسان. خدایا خواننده هاشان در خوانشاشان موفقیت نصیب گردان. کارگران و تاجراشان در کسب و کارشان خداوندا برکت عطا فرما. خدایا جمهوری ما را از آفتایی که امروز دنیا مبتلای آن شده است از سبب کثافتی گناهی زیادشان، خدایا جمهوری ما را از این آفتان نگه دار. آمین یا رب العالمین. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله و اقیموا الصلاة. همیشه با یاد خدا باشه. شما را خداوند به رحمتش یاد میکنه و از گناههای کردگی که مبادا صادر شود زود پشیمانی کنه. خداوند گناه هر قدر بزرگ باشد میبخشد. تا جمعه آینده همه شما را به خدا می سپارم و انشاءالله جمعه های آینده باز ایشان مولا محمود جان با شما صحبت میکنم. پیش از آن که به صحبت شروع کنم از خداوند مهربان برای همه شما جوانانی که اینجا حضور دارید و موی سفیدان برنا و تبرکی که هستید و خواهرایی که در خانه ها نشستید صدای من میشنوید دعا میکنم. اولا خداوندا همه ما و عاشقان محمد را تنی صحت و عمر دراز نصیب فرما. خدایا به فرزندای اینها را تو قادر و توانای فرزند صالح نصیب گردان. خداوندا زندانیای اینها را از زندانها خلاص گردان. خداوندا تاجرای اینها را در تجارتاشان و دهقاناشان در دهقانی هاشان برکت عطا فرما. خدایا مسافران اینها را و این چنین مسافران عاشقان مدرسه محمدی را که دور از دیار امروز همراه با ما هستند، با عشق خود، با دل خود، با روح خود، با جان خود، خدای اونها را در مسافرت ها سلامت دار و بعد از انجام سفر با رزق فراخ به خاندانشان سالم بازگردان. خدایا در تمام عالم اسلامی و خصوصا در این جمهوری ما فیض و برکات نازل گردان. اختلاف و ناآرامی ها را خدای از جمهوری ما همیشگی برداشته گردان و وحدت و دوستی و صلح و صلاح و یکدیگر فهمی و آزادی دینی برای مردم مسلمان ما و خصوصا حکومت دارای ما توفیق بندگی نصیب فرما. آمین یا رب العالمین. موضوع صحبت ما مقام رسول خدا در روز قیامت
که آن مقام محمودی نام دارد. عزیزان من، در این باب صحبت است امروز. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. پیغمبر بزرگوار محمد ابن عبدالله صلی الله علیه و سلم در سال فیل در شهر مکی مکرمه که مرکز تجاری حجاز بود، در ماه ربیع الاول در فصل بهار سال 570 میلادی به دنیا آمدند. این مختصر ترجمه حالشان است. و 40 سال عمر مبارک محمد صلوات ربی و سلامه علیه در مکه با بهترین خصلت‌ها و خوبی‌ها سپری شد. حتی به آن حد این پیغمبر بزرگوار خوش اخلاق و با آداب و مهربان و دلسوز، جوان مرد و سخاوت پیشه بود که تمام مردم مکه، چی مرد و چی زن، چی کلانسال و چی نوجوان، او را دوست می داشتند و براش احترام قائل بودند. وقتی که سن مبارک این پیغمبر به 40 سالگی رسید، چون گل زیبای شکفتن گرفت و بوی عطرآگین او شهر مکه را از خوش اخلاقیش و با آدابش و پاکیزه رفتاریش خوشبوی ساخته بود، خداوند برای سعادت جامعه بشری و خصوصا برای ما و شما امت آخر زمان این جوان خوش اخلاق و مهربان و دلسوز و جوان مرد را به پیغمبری برگزید. این حادثه سال 610 میلادی بود. یعنی در سال 610 پیغمبر شما از جانب پروردگار عنوان رسالت و پیغمبری یافت و ما و شما بندگان خدا را به سوی شعار لا اله الا الله دعوت کرد. وقتی که پیغمبر این شعار صدا داد برای مردم مکه و جزیره عرب که خود بت پرست بودند و جدا شدن از خداهاشان و خصوصا برای منصبداراشان و حاکماشان جدا شدن از منصب و حکومت خیلی گران آمد. بنابر دشمنی و آزار و تحقیر این پیغمبر آغاز نمودند.
13 سال عمر مبارک ایشان در مکه مکرمه گذشت. در این 13 سال چه آزارها دیدند، چه رنجها کشیدند، چه تحقیرها دیدند، چه بی‌آدابی‌ها به خاطر سعادت جامعه بشری از دشمنان خدا دیدند، شنیدند. به همه اینها صبر کردند. صبر پیغمبر در مقابل دشمنان خدا و تحقیرهای اونها داشت. هر انسان طاقتی برداشتی او را نداشت. و برای این به آدابها دعای خیر میکرد. اللهم اهد قومی فانهم لا یعلمون. خدایا اینها را هدایت کن، اینها را راهنمایی کن، از نادانی به من دشمنی دارند، از نادانی دین توحید قبول ندارند. دعای بد نکرد، برای من و شما و گذشتگان من و شما دعای بد نکرد. سینزده سال سپری شد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم بعد از صادر شدن فرمان الهی برای هجرت به مدینه منوره آمدند که در این باب صحبت‌های زیاد سالهای پیشین شدگی است و 10 سال عمر خود در مدینه گذراندند و در مدینه اولین دولت اسلامی خدا که امروز دشمنان خدا میخواهند او را از بین برند و اولین بیرق سبز که شعارش لا اله الا الله بود تأسیس دادند. و این بیرق و این دولت روز از روز انکشاف یافتن گرفت، وسیع شدن گرفت، نفوذش در جزیره العرب کلان شدن گرفت، زیاد شدن گرفت. خلاصه وقتی که قبیله های عرب و شهر مکه که مرکز کفر و بت پرستی بود به ایمان مشرف شد، رسول بزرگوار وظیفه خدا به نحو احسن و خوب ادا کردند و نهال توحید شناندند و این نهال در زمین ریشه گرفت، مستحکم شد و نوده های او به گوش و کنار و اطراف عالم دمیدن گرفت، دویدن گرفت. خداوند حبیب خودشا در سن 63 سالگی به جانب خود دعوت کرد و به رفیق اعلا پیوست. عزیزان من، پیغمبر بود که فقط غم امت میخورد، پیغمبر بود که چی در این دنیا و چی در روز قیامت برای امت اشک میریخت. در این دنیا هم از پروردگار برای امتش هدایت میپرسید، توفیق طلب میکرد، آسایش و راحت طلب میکرد و حتی در روز قیامت هم برای امت از خداوند شفاعت طلب میکند. چگونه که در این دنیا نمیخواست امت او گمراه شود، ناراحت شود، مشقت بیند، در روز قیامت هم این آفتاب تابان رسالت نمیخواهد که امتش در آتش دوزخ بسوزد.
یا الله، ما در نماز که اذان میگوییم، بعد از تمام شدن کلمات اذان دعای داریم که پیغمبر برای ما و شما تعلیم دادند. در حدیث امام مسلم حضرت میفرمایند اذا سمعتم المؤذن، وقتا که شما مؤذن شنیده، مثل کلمات مؤذن شما هم اذان تکرار کنید آهسته آهسته. بعد از تمام شدن اذان ثم صلوا علی، برای حبیب خدا، برای حبیب دلها پیغمبرتان صلوات فرسته. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. ثم صلوا لی الوسیلة، بعد از صلوات برای من از خدا وسیله پرسید. وسیله این چی مقام است؟ این چی مرتبه است؟ رسول اکرم گفتند وسیله مقام است در بهشت، مرتبه است خیلی عالی، با آن فقط یکی از پیغمبران الهی، یکی از بندگان خدا میرسد. و من از خدا امید دارم که آن مقام مقام من است و آن مرتبه مرتبه من است. و کسی از امتان من، شما را پیغمبر خطاب دارد، اگر از خداوند برای من وسیله پرسد، فمن سأل الله لی الوسیلة حلت له شفاعتی، شفاعت من برای او حلال می شود. عزیزان من، این وسیله کدام است؟ امروز صحبت من در این موضوع است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و من اللیل فتهجد به نافلة لك عسى ان یبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. پیغمبر، ای رسول گرامی، خیز در دل شب، به خدای خود متوجه شو، به خدای خود روبرو شو، نماز شب خوان و خدای تو برای تو مقام محمودی را در روز قیامت آماده کرده است. این مقام چی مقام است؟ باز میگردم به حدیثی که امام مسلم روایت میکنند در صحیح خود. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما بلحم فرفع إليه الذراع وكانت تعجبه فنهس منها نحسة ثم قال. ابو هریره میگه پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم روز نشسته بودند، برای ایشان کسی یک کاسه گوشت آورد، پیش رسول خدا گذاشتند. حضرت که از بین استخوانها ذراع دوست می داشتند، کسی دراز شد و ذراع به دست پیغمبر خدا داد. ما تاجیکا دودادران میگیم اورا. گوشتی دوست داشتی پیغمبر از مال این ذراع بود، این دودادران بود. به خاطر این او یهودی های بدبخت در این پارچه از گوشت رسول اکرم زهرآلود کرده دادن و با این جسد ایشان زهرآلود کردند و در اندک زمان به جام شهادت نوشیدند.
او زنی که رسول خدا را زهرآلود کرد زینب نام داشت، او یهودی بود. او به خاطر آنکه اسلام محو سازد، محمد نابود کند، با دسیسه سرداران خود این جنایتی، این خیانتی ناجوان مردانه را برای رسول اکرم کرد. حضرت زراع گرفتن، یک گز گرفتن و جاشته گذاشتن. بعد از آن به مردم گفتن یا الله، منظری خیلی سخت روز قیامت حضرت در نمایش گذاشتن. رسول خدا وقتی که صحبت میکردن مثل زنده بارین تصویر میکردن. خداوند آنقدر استعداد و فصاحت و بلاغت فوق‌العاده برایشان داده بود. حضرت گفتند انا سید الناس یوم القیامه، من سردار تمام بندگان خدا و بشریت هستم در روز قیامت. تمام بشریت از آدم سر کرده تا آخرین آدمی روز نزدیک قیامت، همش سردارش و پیشواشش و محترمش من هستم. گفتن اتدرون بمذاک، آیا میدانی که به خاطر چی من سردار تمام جامعه بشری هستم و من بهترین تمام انسانیت هستم؟ برای چی؟ میدانی؟ به اصحاب خطاب کردند، به شما عزیزان خطاب کردند. حضرت خوشان بیان کردند یجمع الله یوم القیامت الاولین والآخرین. روز قیامت که آمدنی است و در آمدن آن شکی نیست، و آن روز روز جزاست، روز مکافات اعمال است، روز تجلی کردن پروردگار به صفت قهاریش است. لمن الملک اليوم لله الواحد القهار. همه آن روز جمع می شود، هیچ کسی عقب نمی موند، زیرا آن روز از کسی قبول کرده نمی شد عذر را، زیرا آن روز جای گریز نیست، زیرا آن روز جای پنهان شدن نیست. حضرت چی گفتن؟ یا الله، همه را خداوند در یک صحنه در روی زمین جمع می سازد. اطراف بشریت ملائکه های الهی می پیچانند، پوشون های مسلح او می گیرند، دوره می کنند. فیسمعهم الداعی، صدای با هیبت پروردگار همه می شنود، صدای ملائکه های الهی را همه می شنود. و ینفذهم البصر، هیچ کس از چشم خدا، از علم خدا پنهان نمی موند. هیچ کس در هیچ گوشه از چشم ملائکه های الهی پنهان نمی موند. یا الله، آن روز ندا کننده، صدا بلند کننده کیست؟ حدیث ابوالقاسم ابن منده رحمه الله میارد از معاذ جبل رضی الله تعالی عنه، داعی را برای ما معلوم میسازد. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تبارك وتعالى ينادي يوم القيامة بصوت رفيع غير فظيع. خداوند خودش با آواز خیلی بلنده که تمام صحن قیامت میشنود،
ندا میکند. احتیاج به بلندگویک ها نیست، احتیاج به این میکروفون ها نیست. صدای خداوند به گوش تمام مردم قیامت میرسد. میگوید انا الله لا اله الا انا ارحم الراحمین و احکم الحاکمین و اسرع الحاسبین. امروز حکومت به دست من است، امروز فرمانده منم. لا اله الا انا. غیر از من دیگر حکومت دار نیست، غیر از من دیگر صدا بلند کننده نیست، غیر از من دیگر پادشاه و حاکم نیست، غیر از من دیگر سوریه نیست. انا الله لا اله الا انا. آن روز پرزیدنت ها همه خاموشند، آن روز متکبران همه خاموشند، آن روز مفتشا همه خاموشند، آن روز سودیه ها و پروکرارها همه خاموشند، دهشت زدند. لا اله الا انا. خداوند میگه فقط من هستم حاکم، فرمان من است. ارحم الراحمین. این خدای ببین باز تسلی میده بندگانشان. شما ناامید نشوید، من بهترین و مهربانترین بندگانم هستم. من برای بندگان و مهربانم، من برای شما از پدر و مادر مهربانم، من به کسی ظلم نمی کنم. ارحم الراحمین و احکم الحاکمین. من حکم میبرارم، حکم عادلانه میبرارم، من حکمی صادقانه میبرارم، من حاکم ترین حکم کننده هستم. به شما ظلم نمی کنم، احتیاجی به رشوه شما ندارم، احتیاجی به تحفه شما ندارم، احتیاجی به طرفداری شما ندارم. و اسرع الحاسبین. شما را من زود عمر گذرانگی تان ده حسابات میگیرم. یا الله. اسرع الحاسبین. بولش در پشتی ببینید. من این عمر گذرانیدی شما را از آدم سر کرده تا آخرین انسان حسابات بگیرم، اما در یک لحظه کوتاه همش تمام میکنم. و هو اسرع الحاسبین. یا عبادی لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون. بندگان من، شما امروز نترسید، شما امروز غمگین نشوید. قسم به عظمتی و جلالم، ذره امروز به شما ظلم نمی شود. یا الله. فرمان دوم خداوند صادر میشه برای قوه های مسلحش. یا ملائکتی، یا ملائکتی اقیموا عبادی صفوفا على رؤوس على اطراف انامل اقدامهم یوم للحساب. یا الله. اینش دهشت است. یا ملائکتی اقیموا عبادی صفوفا على اطراف انامل اقدامهم للحساب. ای ملائکه های من، ای مفتشا، بنده های من همشه راست خیزانید، همشه بنوگی پا نگاه دارید. چه روزی دهشت است.
به نوک انگشتا میستیم. شاید سالها مفتشای خدا پار زمین موندن نمیگذارند، ششتن نمیگذارند. برای چی؟ برای حساب گرفتن، برای حسابات قبول کردن. بر خداوند چی بگفته؟ احضروا حجتکم و یسروا جوابا فانکم مسئولون محاسبون. حجت هاتان، دلیل و برهاناتان حاضر کنید. دنیا دعوای ایمانداری میکردی، حجت ایمانداری تیار کن و برای سؤال من جوابات آماده کن. زیرا که الان شما پرسیده میشوید، الان مرافعه سودی شروع میشود، شما حسابات میدهید. یا الله چی دشوار است آن روز حسابات دادن. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چی گفتند؟ فینفضهم البصر و تدن الشمس. خداوند سفارش میتید این آفتابی که الان از زمین ما 92 میلیون کیلومتر، 92 میلیون و 870,000 میل از سیاره ما دور است از زمین ما. با وجود این در گرمای تابستان طاقت نداریم. این آفتاب زمین قیامت در آنقدر نزدیک بشود مقدار میل. حدیث مسلم از رسول اکرم گفتند تدنى الشمس یوم القیامت من الخلق حتی تکون مقدار میل منهم. آفتاب آنقدر بالای زمین قیامت نزدیک بشود که مسافه او تا زمین 4000 قدم میموند. اگر میل مراد میلی مسافه باشد، اگر میل چشم رنگ کنی باشد، وای به حال ما. خلاص از گرمای سخت آفتاب مغزی سر می جوشد. زمین قیامت چون می سرخ می شود. یا الله عرق ریز خجالت ها بود هر بنده عاصی، بگوید کاش در دنیا نمیزادی مرا مادر. چگونه که در حبس خانه می غلطیم، چقدر ندامت میکنیم که کاش که همین کار نمی کردم، کاش که از مادر به دنیا نمی آمدم و این حال نمی دیدم. مانند این آن روز هم بندگانی که در این دنیا نافرمانی خدا کردند، بندگانی که در این دنیا از فرمان شریعت روی تافتند، خجالت میکشند، فریاد میبرارند، میگویند کاش که از مادر به دنیا نمی آمدم. و تدنو الشمس من رؤوس العباد. حضرت مولوی خدا رحمت کنه به نظم درارد این لحظه دهشتناک قیامت. حضرت میفرماید قدی نیزه فراید قرص خورشید، قدی نیزه فراید قرص خورشید، بلرزد این سجان از وهم و چنبید. یا الله اون وقت زانتیک نداریم، اون وقت سایبان نداریم، سایبان هم باشد میسوزد. آن روز این خنک ها نیست، شمال برک ها نیست. قدی نیزه فراید قرص خورشید، بلرزد این سجان از وهم و چنبید. به نفسی خود شود هر کس گرفتار، غمی جان می خورد فارغ ز اغیار. هر کس غم خود بخوره، کسی برای کسی پروا نمیکنه. چگونه در حالت بمبارانی در این دنیا مادر فرزندش میپرتا میگریزد و پدر پسرش. آن روز هم تو روز است.
به نفس خود شود هر کس گرفتار، غمی جان میخورد فارغ ز اغیار. برادرها گریزند از برادر، پسرها در گریز آیند ز مادر. گریزد از پدر فرزند شیرین، گریزد از پدر فرزند شیرین. عمارت کن به طاعت خانه دین. فرزندایی که امروز برای ویا شما نمازاتان قضا میکنه، بلکه اکثر شما برای فرزند و زن و دخترتان نمازم نمیخوانه، از قفای کار و بار یا چی دیگه جمع کنم گفته. برای اونها حتی حرام و حلال فرق نمیکنه. آن روز از شما میگریزند، آن روز شما را نگاه نمیکنند. گریزد زن ز مرد و مرد از زن، گریزد زن ز مرد و مرد از زن. ز وهمی روز سخت و تاب گلخن. این مضمون آیه مبارکه است. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لكل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه. یا الله، چه روزی سخت است. آفتاب همه را می سوزاند، زمین سرخ می شود، چند سال هم تو می ایستد، پرسش نیست. آن روز روز قهاری خداوند است. مثل که بعضی گناهگارا رو میبرند در کمره میپرتایند، 1 ماه و 2 ماه و 3 ماه سراغش نمیکنند مفتشات، نمیپرسند تا روحا عذاب کشد. آن روز خداوندم بندگان خدا همشه به عتاب میگیرد. یا الله، فیقول بعض الناس لبعض الا تدرون ما انتم فيه الا تدرون ما قد بلغكم الا تنظرون من يشفع الى ربكم. بسیار که بی‌طاقت میشوند، بسیار که روحاً عذاب میکشند، خسته میشوند. بعد از چند ساله ناگهان زبان بعضی ها به گفتار میدرد، به یک دیگر میگویند این سختی روز دیدید، این دهشت دیدید، بیا یک کار کنیم پیش یک شخص رویم ما را از این سختی و دهشت نجات دهد. پیش یک شخص رویم به پروردگار واسطه شود ما را از این سختی خلاص کند. یا الله، فیقول بعض الناس لبعض ایتوا آدم. ناگهان صدای کسی بلند میشد، میگفت است ای بندگان خدا، آخر اولین پیغمبرها آدم بود، بیای پیش آدم رویم او را واسطه قرار دهیم به پروردگار براد ما را از این دهشت و عذاب خلاص کند، آخر حسابات ما را شروع کند، مرافعی سودی ما را سر کند. یا الله، آن روز کی غیرت میکند پیشگاه پروردگار براد؟ چگونه در این دنیا پیشگاه پرزیدنت ها رفتند غیرت نمیکنند؟ حاکمای ما که مثل خوشان یک انسانی ضعیف است، مثل خوشان مثل حسنی مبارک بارین 2 روز پس لاتینا در کار پیش همونها رفتن غیرت نمیکنند، از همونها پرسیدن جرأت نمیکنند، پیش خالق آسمان و زمین ده میشود پیش آدم میرن، فیاتون آدم فیقولون یا آدم انت ابو البشر خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه
و امر لك الملائکة بالسجود فسجدوا لك اشفع لنا عند ربك. پیش آدم میرن، آدم هم در اونجا است. ای آدم، شما بابای ما بوده، شما پدری همه ما بوده. پدر برای فرزندش مهربان و غمخوار است. تو انسان بودی، خداوند تو را به دست قدرتش آفرید، در تو جان دمانید. به خاطر حرمتی که داشتی ملائکه هاش امری به سجده کردن تو کرد. ملائکه ها تو را سجده کردند، تو را تعظیم کردند. الان ما محتاجیم. ای آدم، ای پدر بزرگوار، بیا پیشگاه خدا را، ما را شفاعت کن، از این سختی خلاص کن. اشفع لنا عند ربک. یا الله. ببین آدم چی میگوید؟ حضرت آدم علیه السلام چی میگوید؟ ان ربی غضب اليوم غضبا لم یغضب قبله مثله ولن یغضب بعده مثله. امروز من نمیتونم شما را یاردم کنم فرزندان عزیزم، زیرا امروز خداوند به صفت قهاری و جباریش تجلی کرده است. امروز او غضب دارد که هرگز با این غضب تجلی نکرده بود و من بعدم نمی کند. من غیرتی به او روبرو شدن ندارم. وای به حال انسان آن روز، وقتی که آدم صفی الله نمیتواند شفاعت کند. آدم چی گفت؟ من نمیتوانم شما را شفاعت کنم، من نمیتوانم واسطه شوم، زیرا انه نهانی عن شجره فعصیته نفسی نفسی. او منم سپارش داده بود که به این درخت در بهشت نزدیک نشو، اما من خم کنترل کرده نتانستم و به این درخت منهی نزدیک شدم. خم در پیشگاه پروردگارم خجالت و شرمنده کردم. من چگونه با این خجالت و شرمندگی به او روبرو شوم؟ اذهبوا الى غیری، روید پیش نوح، روید پیش ابراهیم، روید. فیاتون الى نوح، نزد حضرت نوح میرن. فیقولون یا نوح انت اول الرسل الى الخلق وسماك ربك عبدا شكورا اشفع لنا عند ربك الا ترى الى ما نحن فيه الا ترى الى ما قد بلغنا. پیش حضرت نوح میرن، نام نوح که میشنوند، گریان ای نوح پیغمبر خدا، تو اولین پیغمبرها هستی در روی زمین بعد آدم. خداوند تو را دوست می داشت، تو را عبدن شکور گفته صفت کرد. آخر ببین ما چی حالی سخت داریم، ببین ما چی عذاب ده گرفتاریم. آخر ما را خلاص کن، پیشگاه پروردگار رو ما را شفاعت کن. یا الله. نوح چی میگه؟ فیقول نوح یا الله. نوح پیغمبر مرسل چی میگوید؟ ان ربی غضب اليوم غضبا لم یغضب قبله مثله ولن یغضب بعده مثله. انه كانت لي دعوة فدعوتها على قومي نفسي نفسي. یا الله.
حضرت نوح میگوید عزیزان من نمیتونم پیشگاه پروردگار خود روم، من خود خجالت و شرمنده هم، زیرا که خداوند برای هر پیغمبر یک دعای اجابت میشدگی داده بود و من این دعای اجابت میشدگی را برای قوم خود امت خود کردم و امت ما هلاک ساختم با طوفان و من خجالتم چگونه پیشگاه پروردگار روم. من خود میترسم که آیا جان خودم در عذاب نباشد، آیا جان خودم پگم مستحق دوزخ نشود. من میترسم. نفسی نفسی، به نفس خود شود هر کس گرفتار، غمی جان میخورد فارغ ز اغیار. یا الله. ائتوا الی ابراهیم، پیش ابراهیم روید. خلاصه پیش ابراهیم میرن، از ابراهیم علیه السلام شفاعت میپرسند. ابراهیم هم رد میکند، میگن من نمیتونم شفاعت کنم، زیرا من در پیشگاه خدای خود 3 بار دروغ گفتم، از این دروغ هم خجالتم. ببین ابراهیم، به خاطر 3 دروغش خجالت است، ما هر روز دروغ میگوییم، چطور خجالت نمیشیم؟ من نمیتونم شما را شفاعت کنم، من خود از خود ترسانم که خودم گرفتاری دوزخ نشوم، خداوند خودم عذاب نکند. به پیش موسی روید. پیش موسی میرن. حضرت موسی علیه السلام میگویند موسی تو پیغمبر خدا هستی، فضلک الله بالرساله و بتکلیمه علی الناس، با تو به واسطه سخن میگفت، تو خیلی نزدیکی به خدا داری، از بین دیگر انسان ها ما را شفاعت کن، واسطه شو ما را مرافعه ما شروع شود، زودتر از این خلاص شویم، یا این طرف و یا آن طرف. اما حضرت موسی چی میگوید؟ فیقول موسی ان ربی غضب اليوم غضبا لم یغضب قبله مثله ولن یغضب بعده مثله و انی قتلت نفسا لم اومر بقتلها نفسی نفسی. امروز پروردگار آنقدر در حالت غضب تجلی کرده است که هرگز این حالت برای او نبود و من بعد هم نمی شود. من می ترسم، زیرا من در دنیا یک شپاتی یک کسی را زدم، به خاطر ادب گیرد گفته او مرد، افتید و غلطید و مرد. من یک بنده بیگناه را کشتم، من در پیشگاه خدا جوابی وی چطور میتیم؟ من خود جنایتکار هستم، چطور جواب تیم؟ من چطور شما را شفاعت کنم؟ سوره قصص حکایشن به یاد بیارن. وقتی که به خاطر یک آدم که حضرت موسی به خاطر جدا کردن و ادب آموزاندن یک شپلاک زده بود، یک شپاتی زده بود که او افتید و مرد، او دست پیغمبر بود. برای یک آدم اینقدر موسی ترسی از خدا دارد، با وجود پیغمبریش و با وجودی که به خدا به واسطه صحبت میکرد، وای به حال آدم کشا، وای به حال مفتشا، وای به حال دوبین که به دستا، وای به حال ریشتراشا. بندگان خدا را از راه می قپا میبرن، ریشاشان رو میتراشن. اینا چطور میکرده باشن؟ موسی که پیغمبر بود به خاطر یک شپاتی این قصد دهشت میخورد، اینها چطور میکرده باشن؟ چی جواب میداده باشن؟ نفسی نفسی. من خود نمیدانم چی کار کنم. کاش که خدا جان خدا از عذاب امروز خلاص میکردم. من به شما دست یاری دراز کرده نمیتونم، لیکن پیش عیسی روید.
اذهبوا الى عیسی فانه روح الله. پیش عیسی رو، او پیغمبر خداست. پیش عیسی میرن، همون عیسی که امروز حضرت عیسی علیه السلام وقتی که داد و فریاد اینها رو میشنود، امتاشا، دیگر بندگان خدا را، عیسی چی میگوید که حدیث کوتاه کرد ایستادم: یا عیسی انت رسول الله و کلمته القاها الى مریم و روح منه اشفع لنا عند ربک. به ما شفاعت کن، واسطه شو ما را از این سختی خلاص کن. عیسی پیغمبر خدا. ببینه اینجا عیسی را پیغمبر گفتن، نه بچه خدا، نه شریک خدا. عزیزان من توجه کنه، کسانی که دین عیسی امروزه ده میل دارید، مذهب مسیحیه را دوست می‌دارید، البته شما نه عاشقان محمدی، من فاسقا را میگویم، من همون کسانی را میگویم که فرفتی، کتاب‌های ساخته و بافتی. بعضی نویسنده ها شدن، رحمت خدا را گرفتن و غضبش فراموش کردن. رحمت خدا دا امیدوار هستن و از انتقامش پروا ندارن. حضرت عیسی چی میگه؟ من نمیتونم شما را شفاعت کنم. برای چی؟ ببینه جواب عیسی برای چیست؟ این اتخذت مع امی الهین من دون الله نفسی نفسی. آخر در دنیای پیروان من از روی گمراهی من همراه مادرم شریک خدا اعتقاد کردند، ما را شریک خدا گفته پرستش کردند و در پیش من سجده کردند، من در پیشگاه خدا خجالت کردند. من شرمنده ام، چگونه شفاعت کنم؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. حضرت عیسی را خدا میخیزانده است. از او میپرسد ای عیسی پسر مریم، آیا تو خود این پیروات امر کردی که من همراه مادرم همچون معبود پرستش کنید؟ آیا خود اینها را امر کردی که من شریک خدا دانید همراه مادرم؟ ببینه این صدا وقتی که از خدا میبرد، از آفریدگار و از الله رب العالمین میبرد، عیسی چه دهشت فراش میگیرد. ببینه یک خوب نمیگم، اینا رو قیاس نمیکنم که حیف منبر رسول اکرم که نامو یاد گیرم. حضرت عیسی میلرزند، حضرت عیسی را لرزه فرا میگیرد، نمیداند چی جواب گوید. خدای مهربان باز در زبانش این الهام می اندازد، میگوید سبحانک، پروردگارا تو پاک هستی و بی عیب. من این سخنها را نگفتم، من اینها را نگفتم که من سجده کنه، من اینها را نگفتم که من همراه مادرم شریک خدا دانید، من نگفتم. خدای تو خودت میدانی، هرچی که من گفتم تو میدانی، هرچی من کردم تو میدانی، همچی در سری من پنهانیم بود تو میدانی، هیچی از تو پوشیده نیست. أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. عیسی میگوید من به جان خود گرفتار هستم، من نمیدانم که آیا خودم از عذاب خدا خلاصی مییابم یا نه. نفسی نفسی. لیکن من شما را توصیه میتیم به شخصی که امروز مقام شفاعت به دست اوست، امروز حل این مشکل در دست اوست، امروز لوای شفاعت و حمد به دست اوست. اذهبوا الى محمد فانه قد خصه الله لهذا الامر. پیش محمد روید، زیرا خداوند او را امروز این مقام شفاعت و این مقام واسطه شدن بین بندگانش خودش داده است. پیش او روید، پیش من چی آمدید؟ یا الله، نام پیغمبر خدا را که میشنوند همه شتابان به سوی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می روند. فیاتون محمدا فیقولون یا محمد انت رسول الله و خاتم الانبیاء. روایت مسلم است. نزد پیغمبر خدا میرند، رسول اکرم میبینند، فریاد میکشند که ای محمد ما از سختی امروز، از دهشت امروز نام تو را فراموش کردیم. آخر تو پیغمبر خدا هستی، تو سردار پیغمبران هستی، تو صاحب قرآن هستی، تو حبیب خدا و محبوب او هستی. ما را از این روزی سخت خلاص کن یا الله. ما را خلاص کن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میخوام این نظمی حضرت مولوی رو برای شما خوانم، انشاءالله دوامش بعد میگویم. این حدیث پره حضرت مولوی به نظم در آوردگی از حدیث مسلمه. روند گریان به پیش حضرت نوح، به امید شود این عقد مفتوح. شفاعت کن که ما درماندگانیم، شفاعت کن که ما درماندگانیم، به میزان قیامت عاصیانیم. روان یک یک به نزدی انبیاها، روان یک یک به نزدی انبیاها، به درد خیش جویانی دواها. بسازد هر یک اظهار خجلت، نسازد عاصی امت را شفاعت. بسازد هر یک اظهار خجلت، نسازد عاصی امت را شفاعت. بگوید حضرت عیسی پیامبر، روید ای عاصیان در نزد سرور. محمد را شفاعت خواه کردن، محمد را شفاعت خواه کردن، قریب از قوس و بر درگاه کردن. همه نام محمد را شنیده، فیغان سازند و بر خودها تپیده.
نام رسول اکرم که میشید بعد از آن فریاد کنان به سوی رسول اکرم میدوید. بگویند خاک پایت سرمه ما پا، بگویند خاک پایت سرمه ما، برفته ما به نزدی انبیا. بری درماندگی جرم و عصیان نکردندی، شفا خواهی به سبحان. هر کدامش رفتیم نتانستم ما را خلاص کنن. همه گفتند ما داریم و خجلت، محمد شد شفاعت خواه امت. روی پیش محمد روی. خدایه که ما کردیم نامت را فراموش، زی وهم عقبه نارم و بهوش. بکن رحمه به حال عاصیانت، که هستیم از کمینی عاصیانت. یا رسول الله ما غیر از تو دیگر جایی رفتن نداره، امیدی ما فقط تو هستی و بس. بنابر به حال ما رحم کن، پیشگاه پروردگارت برو، ما را شفاعت کن، عقده سخت ما را واکن. رسول الله بیند عاصیان را، رسول الله بیند عاصیان را، کند ناله شنیده این فغان را. دوان آید بزیر عرش اعلا، دوان آید بزیر عرش اعلا، نهد سر برسه نهر سر را بسجد حق تعالی. رسول اکرم گفتند دوام حدیث ده، فانطلقوا فآتی تحت العرش و اخر ساجدا لربی. من از جا میخیزم و با آب دیده به زیر عرش پروردگار میرم و در زیر پایی عرش او سر به سجده پروردگار خود میگذارم. یا الله، برای چی؟ برای ما و شما، برای خلاص کردن ما و شما. فاخر ساجدا لربی ثم يفتح الله علي ويلهمني من محامده والثناء عليه شيئا لم يفتح لأحد قبلي. رسول اکرم گفتند وقتی که سر به سجده میگذارم، خداوند میگه به زبان من کلمات را در مدح و ثنای خود پروردگار آورد که هرگز این مدح و ثنا را، این ستایش و وصف به زبان هیچ پیغمبر نآورده بود. یا الله، پروردگار مدح و ثناش میگوید. بعد از آن آب دیده میکند. قال الله تعالى يا محمد ارفع رأسك ارفع رأسك واشفع تشفع واسأل تعطى. در این لحظه پروردگار صدا میبرارد، میگوید حبیبی من محمد، سر از سجده بردار و هر چی میخواهی از من بپرس و هر سؤال داری بکن. حبیبی من، برای چی سر در سجده موندی؟ برای چی اشک چشمی خود میریزی؟ یا الله، رسول اکرم میگوید فارفع رأسی فاقول یا ربی امتی امتی. سر از سجده میبردارم و میگویم خدایا امتی من در عرصات قیامت های، خدایا امتی من از گرمای سختی قیامت سراشان میجوشد، پاهاشان میچوشد، میسوزد. امتی امتی. الهی از تو میخواهم، الهی از تو میخواهم گناهی عاصی امت را.
الهی از تو میخواهم گناه عاصی امت را بکن آسان به این درماندگان رنج قیامت را. الله اکبر. بکن آسان به این درماندگان رنج قیامت را. گذشتم از پدر از مادری خود از بری امت. گذشتم از پدر از مادری خود از بری امت. تو هم بگذر الها جرم این اهل ندامت را. این مناجات رسول اکرم های که حضرت مولوی خدا رحمت کنه به نظم در آورد. خدایا من به خاطر امت پروای پدر و مادر نکردم. خدایا من برای این امت چقدر زحمت و رنج کشیدم. خدایا امروز تو اونها را عذاب میکنی. جانت بداید یا رسول الله صلی الله یا الله. خدایا تو اونها را عذاب میکنی. این رنج و زحمت های من کجا شد؟ شدن از خطر شیطان هم آلوده عصیان. شدن از خطر شیطان هم آلوده عصیان. به من ده عاصیانم را بسوزن اهل لعنت را. خدایا شیطان به اونها مسلط کردی. دنیا را به اونها مسلط کردی. آخر اونها خوشان کنترل کرده نتانستن. اونها خوشان نظارت کرده نتانستن. اونها خوشان به دست گرفته نتانستن. در دام شیطان و شهوت افتیدن. گناه کردن، زنا کردن، آدم کشتن، آلوده شدن. خدایا توبه کردن، ایمان دارن. به من ده آسیانم را بسوزان اهل لعنت را. خدایا این گناهگارای امت ما به دست من سپار. آخر برای دوزخ خود با اهل لعنتت هست کفایه میکند. کافرا و فاسقا کفایه میکند. دشمنای دینت بسیارن، همونها دوزخ پر میکند. شدن از خطر شیطان همه آلوده عصیان. به من ده عاصیانم را بسوزان اهل لعنت را. همه آلوده شد در فتنه آخر زمان یا رب. همه آلوده شد در فتنه آخر زمان یا رب. کشا بر رویشان از کرم باب سلامت را. آره این دنیا ببینه، این فتنه های نوبنوی آخر زمان همه ما فریب کرد ایستاده است. امروز دختر تاجیک روی مال ندارد. امروز دختر تاجیک حجاب برای خودش ننگ میداند. امروز حکومت دارای مسلمان موندن ریش برای خودشان عیب میداند. امروز جوانان را مسجد رفتنش برایشان تن میداند. این از فتنه آخر زمان. این از فتنه آخر زمان. همه آلوده شد، همه آلوده شد در فتنه آخر زمان یا رب. کشا بر رویشان از کرم باب سلامت را. ز شفقت در دو عالم اشکر زن امتی گفتم. ز شفقت در دو عالم اشکر زن امتی گفتم. نباشد امتم من نخواهم عیش جنت را.
نباشد امتانم من نخواهم عیش جنت را. ببینه پیغمبر حبیب خدا از خدا طلب دارد که اگر این امتام این عاشقای محمدی را این شما عزیزان همراه او نباشه جنت نمیرد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد. یک جای صلوات فرسته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ز شفقت در دو عالم مشکور زن امتی گفتم نباشد امتانم من نخواهم عیش جنت را. نبردارم سر از سجده نبخشی امتانم را. ببینه ارفع رأسک وسل تعته واشفع تشفع. حبیبی من شفاعت کن من شفاعت تو را قبول میکنم. حبیبی من بپرس هرچی میپرسی من خواهش تو را اجرا میکنم. نبردارم سر سجده نبخشی امتانم را. عطا کردی زی اول در دلم مهر شفاعت را. یا الله وقتی که پیغمبر خدا این مناجات باسوز و گدازه در پیشگاه با عظمتی پروردگار میکند خداوند یا الله ندا میکند یا محمد صلی الله علیه ادخل الجنة من امتك من لا حساب عليه من باب الأيمن وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من أبواب الجنة فوالذي نفسي بيده وإن مصراعين من مساريع أبواب الجنة كما بين مكة وحمير. رواه مسلم. حضرت گفتن پروردگار با میگفته حبیبی من خیز از بین امتات کسانی را که من اونها را حساب نمیگیرم کسانی را که من اونها را مرافعی سودیشان نمیبرم از دروازه راست بهشت درار. البته اینا اولیاءها هستند اینها مجاهدا هستند اینها عالما هستند اینها جانسپاران محمد و دین محمدند. اونها در حساب نیست اونها را جنت در آمد اینها را حساب نمی کنم به شفاعت تو. ادخل الجنه این روایت مسلم است حدیث صحیح حضرت زانمان. ادخل الجنة من امتك من لا حساب عليه من باب الایمن از دروازه طرف راست. باقی مانده امتای گناهگار من شمار چی؟ کسانی که عمر در غفلت گذرانیدیم کسانی که به پروایانه گناه کردیم اونها را هم پیغمبر شفاعت میکنه به شرطی که ایمان داشته باشند به شرطی که موافق به ایمانشان عمل کردند. مثل من شما بار نماز هم میخواند لیکن گاه شیطان فریب میکنه بعضی گناه رو میروید. پیغمبر خدا را خدا چه میگفته؟ و هم شرکاء الناس. اینها باقی مانده امتای پیغمبرای دیگر قدی از دروازه های دیگری جنت در آمدن گیرند. ببینید یکی از پیغمبر خدا میگه دروازه های جنت آنقدر کلان هستند که بین دو پهلوی دروازه یکی از دروازه های بهشت مثل مسافه بین مکه و حمیر است. چند قدر کیلومتر باشد همون قدر کلان است. حدیث دیگری داریم ابو داود روایت میکند
اذا اراد الله ان یقضی بین الناس، وقتی که خداوند از غضبش میفراد برای حکم کردن و مرافعی صدور شروع کردن، بالای کرسیش می نشیند. البته این کرسی عظمت است، هیبت است. ینادی مناد این محمد و امته صلی الله علیه پروردگار فرمان میداد این ملائکه را فریاد کن، صدا بلند کن، محمد حبیبی من همراه امت کجاست؟ رسول خدا چی گفتند؟ فاقوموا و تتبعنی امتی غرا محجلین من اثر الطهور. من از جمع میخیزم و امتای من از کفام روان میشوند و اونها از اثر طهارت رخساره هاشان مثل ماه خوشرو سفید است. عزیزان من، میخوایی که فردا پیغمبر شما را شناسد، امروز طهارت کنه، زیرا رسول اکرم ما و شما را از اثر طهارت میشناسد. ان امتی یدعون غرا محجلین من آثار الوضوء. شاید کسی سوال کند و این سوال هم در زمان پیغمبر شده بود که یا رسول الله در این بین تریلیون ها انسان شما امتتان از چی میشناسه؟ رسول اکرم گفتند من امت ما از اثر طهارتشان میشناسم، روحاشان چون ماه زیباست، دستاشان چون ماه روشن است. از اثر طهارت میشناسم، از آثار وضو میشناسم. این حدیث هم حضرت گفتند فمن استطاع منکم ان یطیل غرته فلیفعل. کسانی که نماز نمیخوانند وای به حال اونها، کسانی که طهارت نمیکنند وای به حال اونها. یا الله، حضرت چی گفتند؟ فنحن الاخرون الاولون و اول من یحاسب و ان الامه تفرق لنا الطريق فتقول الامم کادت الامه یکونوا انبیاء. وقتی که من همراه به امتم روان بشوم، مردم راه کشادن میگیرن، مثل که یک آدمی کلام میبیاد دو طرف راه رو کشادن میگیرن، رفتن میگیرن. همراه امتم من در بین دیگر امتها گذشتن میگیرم، اونها راه برای من و امتم میکشایند، زیرا اول کسی که به اسم میدرا این محمد است و امت محمد است. رسول اکرم در حدیث صحیح میفرمایند انا اقرأ باب الجنه، من میرم دروازه بهشت میکوبم، فیقول الخازن من انت، دروازه‌بان بهشت میگه تو کیستی؟ فاقول انا محمد، من محمدم و این امتم است در قفا. فیقول الخازن بک امرت الا افتح لاحد قبلک. حبیب دلها محمد، خداوند به من سفارش داده بود که تا آمدنی تو من در برای کسی نکشایم. هزاران هزاران شکرت خدایا که ما را حبیبت امتش قرار دادی، ما را برای این پیغمبر و دوستدارش قرار دادی. یا صاحب الجمال و یا سید البشر، یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه
لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدای جهان توی قصه مختصر بعد از خدای جهان توی قصه مختصر. در اینجا صحبت خود به پایان برسانم و از همه شما عاشقان محمدی و بندگان خدا خواهش میکنم بار دیگر یک جایه با رسول بزرگوار صلوات فرستیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. اکنون مولود رسول اکرم تبرکاً دو بند عربی و دو نظم فارسی بلبلای قرآن میخوانند. خوب کلامت پاهاتان خونو خورده باشه، میتونی راستا خیزی در وقت مولود باقی ندارد. اگه من راست شوید در زمینم خنک است. انشاءالله بعد از خواندن مولود باز دعا میکنم و در وقت دعا انشاءالله آمین گویید و در وقت دعای من هرچی در دلاتان آرزو دارید از خدا پرسید. انشاءالله این لحظه لحظه اجابت دعاست. این لحظه لحظه مباهات پروردگار بر ملائکه هاش است. والله امروز خداوند این ساعت از حضور شما، از آب دیده های شما، از محبت و عشق شما بر ملائکه هاش مباهات دارد. امروز روح حبیب خدا محمد از شما عاشقانش خرسند و خوشحال است. توجه کنه مولود میخوانیم و دعا میکنیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا وصلي وسلم على
فارسی خونی یا عربی خونی یا فارسی بسن شرفت المدينة مرحبا يا خير داع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت برهان صويا أنت مصباح صويا يا حبيبي يا رسول طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ندعى لله داع وجب الشكر علينا ندعى لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع وصلى الله على نوري كزو شد نور قيدا وصلى الله على نوري كزو شد نور قيدا زمين از حلم او ساکت فلک از عشق او شیدا زمین از حلم او ساکت فلک از عشق او شیدا از او در تن شوقه از او در دل ذوقه از او در تن شوقه از او در دل ذوقه از او در هر زبان ذکره از او در هر سر سودا از او در هر زبان ذکره از او در هر سر سودا منور عالم از رویش معطل خود از بویش منور عالم از رویش معطل خود از بویش معنبر هر دو گسویش دو زلفینش شبیه الدا معنبر هر دو گسویش
نبی الله محمد احمد و محمود کی وی را خالقش بستود محمد احمد و محمود کی وی را خالقش بستود از او شد بودی هر موجود از او شد دیده ها بینا از او شد بودی هر موجود از او شد دیده ها بینا اگر نامی محمد را نیاوردی شفیعاندن اگر نامی محمد را نیاوردی شفیعاندن نه آدم یافتی توبه نه نوح از خلق نجینا نه آدم یافتی توبه نه نوح از خلق نجینا نه ایوب از بلا رحم نه یوسف حرمت و حشمت نه ایوب از بلا رحم نه یوسف حرمت و حشمت نه عیسی را مسیح آمد نه موسی را یدی بیضا نه عیسی را مسیح آمد نه موسی را یدی بیضا دو چشمی نرگسی نشرا که مازن قلب سخانی دو چشمی نرگسی نشرا که مازن قلب سخانی دو زلفی عنبری نشرا که واللیل اذا یغشا دو زلفی عنبری نشرا که واللیل اذا یغشا زی سر سین اجامی الم نشرح لك برخان زی سر سین اجامی الم نشرح لك برخان زی معراجش خبر خواهی فسبحان الذي اسرا زی معراجش خبر خواهی فسبحان الذي اسرا زی معراجش خبر خواهی فسبحان الذي اسرا اللهم صل وسلم وبارك عليه آمین. خدایا از بوی خوش و فارم صلوات و درودهای ما روضه مبارک پیغمبرت را همیشه خوشبو و معطر گردان. پروردگارا این بندگان تو دست امید به سوی تو برداشتیند زیرا غیر از تو فریاد رسه و حاجت براری ندارند. خدایا تو همچنان بزرگ و مهربانی دستی با امید برداشتی بندگانت را خالی باز نمی گردانی. خدایا هر مراد و مقصودی که این بندگان تو خصوصا این جوانای محفل و این طفلکان زیبا داشته باشن به مقصودشان رسان و هر حاجاتی که داشته باشن خدایا تو قادر و توانایی و دانایی برآورده گردان. پروردگارا بیمارای اینها را شفای کامل عاجل نصیب گردان. پروردگارا مسافرای ما را در مسافرت ها سلامت دار و زندانیای ما را از زندان ها خلاص گردان و بی فرزندان ما را فرزند صالح و پسر طلب های ما را خدایا پسرچه های زیبا و اهل قرآن نصیب گردان. خداوندا به توفیق های ما را توفیق بندگی و بازگشتی به سوی خودت عنایت فرما. پروردگارا فرزندای ما را از راه صراط المستقیم منحرف مگردان. خدایا از راه معصیت و گناه نگاهشان دار. پروردگارا تاجرای ما را در تجارتشان برکت عطا فرما و قرضدارهای ما را خدایا تو قادر و توانایی در کسب و کارشان برکت عطا فرما، از قرض خلاصشان گردان. خدایا کسانی که از این بندگان در غم و درد مبتلا هستند خدایا تو راهی خلاصیشان میدانی، اونها را از غم و دردها خلاص گردان. پروردگارا
فیض و برکات در تمام سرزمین های عالم اسلامی و خصوصا در این سرزمین جمهوری ما نازل گردان. خدایا ناراحتی ها و اختلاف ها را، آفت و بلاها را از این جمهوری عزیز ما دور گردان. صلح و صلاح و وحدت و دوستی را در بین امت ما و در بین مردم عزیز ما خدایا همیشه پایدار بدار. حکومت دارای ما را خداوند انصاف و توفیق نصیب گردان که به شریعت و احکام شریعت دست درازی نکنند. پروردگارا در این دنیا توفیق بندگی و عمل کردن به سنت پیغمبر بزرگوارت و دفاع کردن از شریعتش برای همه ما نصیب گردان و در روز قیامت با شفاعت پیغمبر بزرگوار خدایا همه عاشقان مدرسه محمدی را و همه امتان اسلام در هر گوش و کنار جهان داخل جنت جاودانیت گردان. انشاءالله جمعه را میخوانیم. بعد از جمعه شما را به خدا امانت میسپاریم. باز تا سال آینده من میدانم از این کسانی که سال گذشته در این محفل مولد شرکت داشتند خیلی زیادی از اونها در عالم قبرند. با کی میدانه سال دیگه که من هستم همراه شما یا نه؟ و از بین من شما با کی هست و کی نه؟ این خدا میداند. بنابر همه شما را به خدای مهربان امانت میسپارم. پروردگار شما را سلامت دارد و با سال دیگه و سال دیگه در این صحن خانه خدا و در دیگر خانه های خدا ادای عبادت کنید. الحمد لله الذي شرف يوم الجمعة على سائر الأيام وأعلى ورفع قدره إلى مراتب الكمال وأقصى وخصه بساعة يجاب فيه من دعا وينال العبد سؤله ومبتغاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رافع السماوات العلى وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين هم أهل الهدى والتقى وعلى الإمامين الهمامين هما سيدا شبان أهل الجنة في الجنة أبو محمد الحسن وأبو عبد الله الحسين أيها الناس عليكم بتقوى الله فإن أكرمكم عند الله أتقاكم كم من عزيز يساق إلى الجحيم وكم من ذليل يساق إلى النعيم وكم من
وكم من عبيد يساق إلى الجنان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولكم ما في القرآن ونفعنا وإياكم بما فيه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. آمين آمين يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة. آماده به نماز شوید. عاشقان مدرسه محمدی صفحاتان راست کنه، جایهای خالی رو پر کنه، کتفاتان با یکدیگر چسبانه، پاهاتان نزدیک کنه. خداوند دوست می‌داره وقتی که شما صفتان مثل صف ملائکه ها در پیشگاهی پروردگاری با عظمتش باشه. بعد از نماز خواهش میکنم بیرون جنازه در انتظار ما و شماست. متصل که سلام داده سنتاتان بیرون برای صف گیره نماز جنازه را خوانیم. رسول اکرم میگه کسی جنازه برادر مسلمان شخانه خداوند براش یک قیراط ثواب میتیه. پرسیدن قیراط چیست؟ مثل کوه احد وزن دارد. خدا از همین وعده و ثواب همین ما و شما رو بده و ثواب بزرگ خواهانم. و در این لحظه های اجابت دعا و در این ساعت مباهات پروردگار بر ملائکه ها در این خانه خدا در این مکان مقدس عاجزانه دعا میکنم خداوند همه شما را عمر دراز تن صحت نصیب گرداند. خداوند همه شما را در این مسافرت ها سلامت بدارد. خداوند بیمارای شما را شفای کامل عاجل نصیب گرداند و به فرزنداتان و فرزند صالح و
و زندانیاتان که به سبب کمبودی ها به زندان ها افتیدند از برادران ما خداوند آزاد شدنشان نصیب سازد. پروردگارا تاجرای ما را در تجارتشان برکت عنایت فرما و کاسبای ما را در هر کسبی که دارند، خواه دهقانی و خواه دیگر، خداوندا در کسبشان برکت نصیب گردان. خدایا برای این بندگانت، برای این عاشقان خدا و رسول، برای این مخلصان اسلام و قرآن و علما، خداوندا رزق فراخ از وجه حلال نصیب گردان. خدایا همین ها را من به تو در این مسافرت ها امانت می سپارم. خدایا تو امانتت را هرگز خیانت نمی کنی. همین ها را سلامت نگه دار و بعد از انجام سفر با دست پر به خاندانشان بازگردان. آمین یا رب العالمین. ثانیاً از حکومتدارای این شهر و از امام داملای این شهر و از خطیب رهبری این مسجد برادر حضرت غیرت و از دادر عزیز خود حاجی محمد صالح به خاطر این آمادگی، به خاطر آنکه این خانه خدا را این 2 ساعت برای دعوت ما آماده کردن، عرض تشکر و سپاس میگویم. خداوند ایشان سلامت دارد، آبروی دنیا و آخرت نصیبشان گرداند و همیشه چون ستاره درخشان برای راهنمایی شما جوانان و امت اسلام و مردم این شهر نور افشانی کنند. شهر چی نام داره؟ اکاترینبورگ. داران شهر اکاترینبورگ به خاطر این آزادی دینی، به خاطر این شرایط کاری که برای مردم عزیز ما تاجیکستانی ها آماده کردیند و به خاطر آنکه شما را با جای خواب و با جای کار و با آزادی تأمین نمودیند، از خداوند برایشان تن صحتی و خاطر جمعی و سیاستی درست و عادلانه تمنا دارم. خداوند سرزمین بزرگی رسیه را همیشه آباد و همیشه تنج و همیشه جای آزادی اعتقاد دینی و برادری و برابری برای همه مردم بگرداند. خداوند این سرزمین بزرگی رسیه را از آفتها و از بلاها نگه دارد. همیشه جای پرفیض و جای پربرکت برای همه مردم، چه مسلمان و چه غیر مسلمان، بگرداند. آمین یا رب العالمین. خواهش میکنم جاتان شینه. حضرت همین رسول الله جان حضرت همین را در اینجا بمونه. من چی کار کنم که شما جاتان بشینه؟ همینجا بمونه. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. حمد و ثنا پروردگار را که این کارخانه بزرگ عالم را وجود و هستی بخشید. درود و سلام بر روح پاک پیغمبر بزرگواری که سخن حق را به جهانیان رسانید. بعد از حمد و ثنای پروردگار و درود و پیغمبر بزرگوار، از خداوند مهربان
در این ساعت اجابت دعا عاجزانه دعا میکنم طاعات ما را، عبادتهای ما را، راز و نیازهای ما را، دعاهای ما را به درگاهش قبول کند و این جسدهای خسته و ناتوان ما را خداوند داخل بستان سرای بهشت جاودانش بگرداند. خداوند این جسدهای گناهگار ما را، خسته و ناتوان ما را به فضل خود از آتش دوزخ خود نگه دار. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرمایند در حدیث صحیح: سبعة یظلهم الله فی ظله یوم لا ظل الا ظله، والإمام العادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. رواه البخاري ومسلم. پیغمبر بزرگوار معلم ما و شماست، مرشد و راهنمای ما و شماست، ادب آموز و اخلاق آموز ما و شماست. پیغمبر بزرگوار به هر کدام ما و شما محبوبتر از پدر و مادرند، دلسوزتر از هر محبوبند. پیغمبر است از روزی که رسالت و فرمان خدا بر او صادر شد برای دعوت، از آن روز تا روز مرگ فکرش، ذکرش، خیالش، همتش همش نجات امت بود، راهنمایی امت بود. این شور و شوق شما، این محبت و اخلاص شما، این آداب شما، همه و همه خدمت‌های حبیب دلها محمد است. همه اینها زحمت و رنج‌های کشیدی حبیب خدا محمد ابن عبدالله است. امروز که این مسجدها با این زیبایی قامت افراخته‌اند، امروز که شما جوانای عزیز با این جوانی بجای آنکه به کزینا و دیسکا کلوب و کنیا تئاتر روید به مسجد آمدید، همه اینها را خدمتش، همه اینها را زحمتش حبیب دلها محمد کشید. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. همان پیغمبر که همه همتش و همه کوششش ما و شما را سعادت بخشیدن بود، ما و شما را اخلاق آموختن بود، ما و شما را پاکیزگی تعلیم دادن بود، ما و شما را به حیا و به عفت روانه کردن بود. در این حدیث صحیح می فرمایند 7 گروه از بندگان خدا روز قیامت در زیر سایه عرش است. روز قیامت روز سخت است، روز دهشت است، روز است که در آن روز پیغمبرها از دهشتش سر به پیش می افکنند و در جواب سؤال خدا چیزی گفته نمیتانند.
یوم یجمع الله الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انك انت علام الغیوب. روز است که همه عرق ریز خجالت هاست، روز است که همه سر در پیش افکنده است، روز است که از دهشت گرمای او، از سختی گرمای او زمین چون آهن سرخ می گردد، مغز سر در سر می جوشد. آن روز جای پناهگاه، جای خلاصی نیست غیر از رحمت خدا، غیر از سایه عرش الهی. آن روز این 7 گروه از بندگان خدا در زیر سایه عرشند. آن روز این 7 گروه از بندگان خدا شامل رحمت خدا هستند. خداوند از ایشان راضی است و اونها از خدای خود راضی. عزیزان من، وقتی که صحبت میشنوید شما خودتان سوال کنید. شب که میره در خانه خواب میروید خودتان پرسید که آیا از این 7 گروه یکیش هستید؟ اگر باشید خوشا به حالتان، اگر نباشید کوشش کنه یکی از این گروه باشید. پیغمبر خدا گفتن یکی گروه اول امام عادل است. امام عادل یعنی پیشوای با عدالت. در امام از راهبر عائله سر کرده پدر و مادر تا راهبر حکومت بالایی همش داخل است. هر پدر و مادری که در خاندان خود رفتار با عدالتانه دارد، در خاندان خود نسبت به فرزندا و همسرش اخلاق خوب دارد، اونها را دوست می دارد، اونها را آداب و اخلاق می آموزاند، یکیش بر دیگرش بالاتر نمی داند، اونها را کوشش می کند از هلاکت معنوی، از هلاکت جسمی نگه دارد با نصیحت کردن، با تعلیم دادن. از او ثروت و بایگری که خداوند براش داده است همشان در برابر احسان میکند. براشان لباس میخرد، براشان خانه میخرد، براشان ماشین میخرد. بالفرض و تقدیر کریم ثروتمند باشد، خلاصه همه فرزنداش یک خیل دوست میدارد، همه فرزنداش یک خیل بخشش میکند، نسبت همش معامله خوب دارد. نمیخواهد فرزنداش هلاکت معنوی ده مبتلا شوند. اگر یکی از فرزنداش برای بیکاره قدم زد، برای خطا قدم زد، او را با نصیحت کردن اصلاحش میکند، از او راه باز میگرداند. خلاصه غم فرزنداش میخورد، هم غم دنیاشانه هم غم آخرتشانه. هم براشان شرایط خوب در دنیا آماده میکند، هم براشان بستانسرای جنت آماده میکند، با تعلیمات دینی، با مسجد بردن، با قرآن خوان کردن، با نماز خوان کردن، با حیا و با عفت کردن. این پدر و این مادر روز قیامت در زیر سایه عرش الهی است. بنابر از همتان خواهش میکنم هر کدام شما پدر هستید، در خانداتان فرزنداتان دوست دارید، نسبت فرزنداتان مهربان باشید، فرزنداتان بی نظارت نگذارید که بد اخلاق شوند، میزدو نشأمند شوند، گراین کش و پپراس کش شوند. همیشه اونها را آداب آموزانید، همیشه اونها را علم و فن تعلیم دهید، همیشه اونها را ایمان و حیا و عفت شان نظارت کنید. والله این پدر که شما هم انشاءالله پدر هستید، روز قیامت در پیشگاه خدا در زیر سایه عرش است. عزیزان من، این فرزندها امانتند. پیغمبر خدا الولد و امانتون گفتم، فرزند امانت است، چی پسر و چی دختر. اگر ما این امانت الهی را خیانت کردیم، بد اخلاق و بی آداب و بی علم و بی فرهنگ میزد و نشأمندش کردیم، از خدا دور شد و از اسلام دور شد، ما خود در پیشگاه خدا جنایتکاریم.
خداوند ما را حتما برای این خیانت مان در حق فرزندامان سخت عذاب میکند، سخت جوابگر میکند. بنابراین آدمای قدیم میگفتن فرزنددار شدن آسان است و فرزند تربیت کردن مشکل. حالا بعضی آدم ها از بچه دختر دار شدن افتخار میکنند، اما او بچه او دختر چه اخلاقیات میگیرد، با کدام راه میرود، به این کارشان نیست. این خیانت است. امام عادل این پدر و مادر مهربان باید همه فرزنداش به راه راست راهنمایی کند، اونها را صاحب علم و دانش کند، در مکتب ها خواند، در دانشگاه ها برای گذارد اونها تخصص گیرند، کسب و کار به اونها تعلیم تید. انشاءالله این پدر روز قیامت مقام بلند دارد. کوشش کنید پدرای عزیز، بچه های خوش رو از جمله این پدرها باشید که مبادا در پیشگاه خدا برای فرزنداتان جوابگر شوید، خجالت شوید. دوم رسول اکرم گفتند و شاب نشأ فی عبادت الله، جوانی که در جوانی با طاعت خدا به وای میرسد، در جوانی هم مکتب میخواند و هم مسجد میرود، هم دانشگاه تحصیل میکند و هم وقتی که بیرون از درس باشد طهارت میکنه، مسجد خانه خدا، با خدای خود راز و نیاز میگوید. ببینه هم درس میخواند هم قرآن تلاوت میکند. این جوان روز قیامت در زیر سایه عرش است. بچه های عزیز، من در سیمای همه شما این جوان مشاهده میکنم، زیرا اینجا بودگی قریب انبوه زیاد همه شما جوانا هستید. خوشا به حالتان که از این گروه هستید. بنابراین این جوانی را خواهش میکنم آلوده به معصیت و گناه نکنید. این جوانی را آلوده به نافرمانی خدا نکنید. سحر نماز بامدادتانه که روز صبح میدمد با عبادت شروع کنید. هر کدامتان باشید عزیزان من، صبح که دمید آغاز روز خود با عبادت خدا شروع کنید. نماز بامدادتان خوانید. اگر مسجد قریب باشد مسجد روید. بعد از خواندن نماز بامداد کدام دانشجو هسته به دانشگاه روید، کدام تاجر هسته به کارخانه تجارتی تان روید، کدام دکان داره به دکان تان روید، کدام ساختمانچی هسته به ساختمان تان روید. والله خداوند این جوان در کسب و کارش برکت میتید، زیرا قرآن خود گواه هست به این. هر جوان، هر کارگر، هر بنده خدایی که پاکیزه باشد، تقوادار باشد، خدا رزق او را فراخ میکند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. خدا میگه بندگان من اگر خود پاکیزه باشند، خوش اخلاق باشند، میزده و نشأمند و گرایین کش نباشند، با آداب و خوش رفتار و گفتار باشند، من راه زندگی رو در این دنیا براشان آسان میکنم و رزق اونها را با اندک جنبش و حرکت فراخ میگردانم که خودشان نفهمیده میمونند. بچه های عزیز، شاید بعضیات کار میکنید و کارتان برکت ندارد، شاید بعضیات روزی دراز زحمت میکشید اما پولتان هیچ جایی که زیاد شود. شاید این سوال خودتان تید، به خاطر آنکه خود شما نافرمانی خدا را دارید، نمازاتان در وقتش نمیخوانید، چی گناهایی میکنید خودتان میدانید. خدا وقتی که این رفتار شما باشد، این کمبودیتان باشد، البته رزق شما فراخ نمی شود. اما اگر پرهیزگار باشه، والله پاپیراسکش نباشه، میزده نباشه، نشع و گرایند نزدیک نشوه، به زنا نزدیک نشوه، من ضامن هستم شما را خداوند در بین 1 ماه و 2 ماه و 3 ماه صاحبی ثروت میکند، زندگیتان تینجا آرام میشود. زیرا گناه برکات رزق از بین میبرد. خداوند به سبب گناه بنده
رزق او را کم میکند. شاید سوال تید که برای چی بعضی نشه فروش ها قدر بای کلانند، بعضی کافر ها اون قدر بای کلانند؟ اون استدراج میگن، اونها وقتی اینچه هستند زود و بایگری از دستشان میرود. من خواهی برای شما چندین مثال میبیارم. بنابر همین جوانی پاکیزه باشید. جوانی نعمت است عزیزان من. از این جوانی خدا فردا شما رو میپرسد که بنده من تو جوانی دادم، جوانی رو در کجا صرفش کردی؟ از 16 تا 36 ایام جوانی است. ایام خیلی هم شیرینی عمر است، ایام غرور هم هست، ایام دیوانگی هم هست. اگر شما خودتان کنترل نکنه فریب خوردنتان انیق معلوم است. لیکن در این ایام، در این 20 سال عمر شما خودتان به دست گیرید، عقلتان حاکم سازید، به گپ شیطان و نفس نروید، به راه پیغمبرتان روید، به راه پیشواهای دینتان روید، با عبادت خدا و با کسب حلال زندگانی خودتان گذرانیدن گیرید، والله رزقتان فراخ می شود. خدا شما را دوست می دارد. و شاب نشأ فی عبادت الله. نگوی عزیزان من که پگه نفقه ده برام با مسجدی بشم، پگه نفقه ده برام با بس بکنم این کارها را، این تو سوالها را، این تو وسوسه ها را در دلتان راه نتید. به بوی پیری چندین نوجوانی برفتم به اطاعت از این دار فانی. مبادایی که به اطاعت بمیری ز نخل باغ عمرت بر نگیری. بنابر پیغمبر بزرگوار که غمخاری امت بودن، غمخاری ما و شما بودن، فرمودن اغتنم خمسا قبل خمسین شبابک قبل حرمک. عزیز من 5 چیز پیش از آمدن 5 چیز غنیمت دان. یکی جوانی را پیش از آمدن پیری غنیمت دان. جوان عزیز تو طهارت به حضور دل کرده میتانی، اما موی سفید ناتوان طهارت به حضور دل کرده نمیتاند. تو بعد از انجام طهارت آزادانه با حرکت چابک و چالک میتونی نماز تخوانی، میتونی مسجد روی، اما مو سفید و ناتوان این مانند تو نمیتونن مسجد روان، مانند تو نمیتونن چابکانه نماز خیزن خوانند. بنابراین جوانی را غنیمت دانید. پیغمبر خدا میگه شباب جوانی تانه پیش از آمدن پیری غنیمت دانید. جوانا رهی طاعت امروز گیر که فردا نیاید جوانی ز پیر. جوانی را غنیمت دان عزیزی من، زیرا در وقتی پیری اولش که به پیری رسیدن گمان است، زیرا عمر امت اسلام بین 60 و 70 اکثرش تمام می شود. به پیری رسیدن گمان است. توبه را فردا گذاری، عمر فردا را کی دید؟ بنابر رسول خدا هلک المسوفون گفتند، هلاک شدن کسانی که میگویند فردا و پس فردا توبه میکنم، اونها فریب خورده ها هستند. مگو ای تشنه فردا آب نوشم، ما و شما را حضرت نصیحت میکنند. مگو ای تشنه فردا آب نوشم، به پیری در رهی طاعت بکوشم. به بوی پیری چندین نوجوانی برفتم به طاعت از این دار فانی. خیلی جوانا رو من جنازش این رمضان خواندم، 21 و 25 30 ماه رمضان برای من ماه وزبین بود. هر روز 3-4 جنازه خواندم. اکثر جوان پسر جوان دخترها بودن. خداوند شما را عمری دراز دهد. به بوی پیری چندین نوجوانی برفتم به طاعت از این دار فانی. مبادایی که به طاعت بمیری ز نخل باغ عمرت بر نگیری. عزیز من جوان زیبا، اگر با یاد خدا و با طاعت خدا باشی، پاکیزه و خوش اخلاق باشی، والله اگر بالفرض و تقدیر مرگ بیاد،
او عروسی است. شما عروسی هستید که خداوند شما را در براقهای بهشتی سوار کرده به نزد حورهای بهشتی میبرد. آره از این دنیا شاید حیاتش جدا شدی، شاید از لذت این دنیای فانی جدا شدی با مرگ، اما تو عروسی هستی که حورهای بهشتی تو را با ناز و عشوه پیشواز میگیرند. اگر جوان پاکیزه باشی، اما اگر بی‌طاعت باشی، اما اگر در غفلت باشی و مرگ بیاد، یک بار زمین سجده نکرده بودی، مرگ آمد و یک بار خدا نگفته بودی، مرگ آمد و یک بار مسجد برای راز و نیاز با خدا نرفته بودی، خواهش میکنم صدا نبشن. در مسجد آواز بلند کرده مکروه است. شما صحبت گوش کنه، آهسته آهسته آرامانه گریه کنه، خواهش میکنم چم، زیرا این مسجد خانه خدا هست. فقها در مسجد حتی ذکر بلند گفتنش اجازت نمیتین. خداوند همت نگه دار. آره من میدانم دل شما طاقت ندارد، دل شما به جوش می آید، اما هر حال کنه خانه خدا را حرمتش نگه داره. بچم بشی همجا بشی بچه بشی بشی. خداوند ای تو جوانی که با یاد خدا از این عالم سفر آخرت کند، او انشاءالله شهید است. اگرچه ظاهرا مرگش برای پدر و مادر وزنین است، برای رفیقاش و برای همسینفاش و برای همکاراش و دوستاش وزنین است، زیرا او را از دوستاش جدا کرد، اما با دوستی حقیقیش به خدا رسانید. اما با بستانسرای جنت که حیاتش جاویدانی است و راحتش به آنجا بردوش. این جوان مرگ ندارد، این جوان مردن ندارد و حیات حقیقی را رسید، زیرا مرگ دوست به دوست میرساند. مرگ مردن و نابود شدن و پوسیدن و نیست شدن نیست. مرگ کوچیدن از یک جای خرابه، جای غم و درد و کلفت و مشقت، به جای آباد و راحت است. عزیزان من، بچه های خوشرو، مگر همه حیات ما در این دنیا راحت است؟ از صبح تا شام زحمت میکشیم، عصبیت داریم، ناراحتی داریم، همین راحت است؟ نه، این راحت نیست. راحت در بستانسرای جنت است. والله این تو جوانها رو بازم میگیم، اگر مبادا مرگ بیاد، او شهید شد، او به جوار خدا پیوست، او در آغوش حورهای بهشتی در راحت است. اما بخلاف کسانی که مرگ آمد و در غفلت رفتند، مرگ آمد و مسجد نآمده بردند، مرگ آمد و خدا را یاد نکردن و از گناه توبه نکرده رفتند، والله این مصیبت است. این مرگ حسرت است. این مرگ ندامت و پشیمانی است. پشیمانی است که دیگر فایده ندارد، ندامت است که دیگر افسوس فایده ندارد. عزیزان من، به خاطر این من بسیارتر به شما جوانا در صحبت هام خطاب دارم. من همه صحبت هام در همه جا برای شما میکنم، زیرا من شما را دوست می‌دارم. خدا شاهد است، این خانه خداست، این محراب رسول خداست. خدا شاهد، من شما جوانا را دوست می‌دارم. به خاطر دوست داریم گاه درشتان میگم، گاه سختان میگویم، تا اینکه شما را من از دوزخ خلاص کنم و صاحب بهشت کنم. بنابر رسول اکرم چه گفتند؟ و شاب نشأ فی عبادت الله، جوانی که با طاعت خدا مثل مولا صالح ما بارین، مثل این جوانی که ما شاید والله ملائکه باشد، مثل اینها بارین به طاعت خدا به وای رسد. حضرت مولوی با ما و شما رو چه نصیحت میکند؟ توجه کنی، آدم خاموش باشه. مگوی تشنه فردا آب نوشم، به پیری در نهی طاعت بکوشم، به بوی پیری چندین نوجوانی برفتم به طاعت از این دار فانی. مبادا یکی به طاعت بمیری،
مبادای که به اطاعت بمیری نخل باغ عمرت بر نگیری. انسان درخت است عزیزی من، درختی حاصل داره، میوه دهنده، صاحبش دوست میداره، تربیهش میکنه، علف های زایتر از گردش میزنه، شاخه های نادرکارش تازه میکنه، او رو تربیه میکنه. بنده هم که با یاد خدا باشه و پاکیزه باشه، با طاعت خدا باشه، خدا او رو دوست میداره. عزیزی من، خدا تو رو دوست میداره. اما اگر عمر انسان در غفلت گذرد، در نشأمندی و در میزدگی و در گراین کشی گذرد، در زناگاری و در قماربازی گذرد، او مثل درختی به حاصل است. درخت به حاصل آخرش اره بخشته است و میده کردن است و هضم کرده علاب کردن است. همتا است. کار کنه عزیزان من، عمر شما چون درخت سرحاصل باشد، نه او درخت به حاصل. خوب فرض کردیم عزیز من به سن 60 رفتی، من دیروز من جوان بودم الان 60 رفتم. خیال میکنم که دیروز بودم با کوچه های دوشنبه منم با بچگی کرده میگشتم، اما امروز قامتم هم خم شده است و قوتم هم کم شده است و دیگر عصبام هم خراب شده است و حافظم هم کم شده است و موی سیاهی که داشتم به سفیدی مبدل شد. موی سفید نشانی از مرگ است. شاید امسال تا سال دیگه با خبری جنازه منو میشنوید. موی سفید هست به عاقل نشان مرگ، قدی خمیده دان کشیده کمان مرگ. خداوند شما رو نگه دارد. خوب پیر شدیم، 60 رفتیم، 70 رفتیم، اکنون به خود آمدیم، اکنون توبه کردیم، اکنون پشیمان شدیم. خوب این هم سعادت است برای کسانی که خدا این نصیب کرده باشد. اما کم آدم است که خدا او رو به این رساند. با وجود این توبه کنیم. در 60 سالگی هم باشد خدا توبه را قبول میکند، در 70 سالگی هم باشد خدا توبه را قبول میکند. اما عزیز من دانه که توبه وقتی پیری لذت توبه وقتی جوانی را ندارد. طاعت وقتی پیری لذت طاعت جوانی را ندارد. برای شما تشبیه میکنم، دو کاسه، یکی کاسه نو گجایش آزار یافتگی نیست، خار زدگی نیست، یکی کاسه کهنه چند جا شکستگی است و قداغ کردگی، کله کردگی. هر دوش بازار بره در فروش گذاره. خریدارها کدامش میخرند؟ کدامش چند سوم قیمت دارد و کدامش ارزان؟ خوب خدا میدانید. کاسه نو البته نرخش بالاست، خریدارش زیاد است. کاسه شکستگی کهنه خریدارش کم است و نرخش هم پایین. عزیز من، خداوند خریدار اعمال ما و شماست. خداوند از خریدار من و تو جوانی خوش رو. اگر در جوانی بازگشتی به خدا کردی و پاکیزه باشی و خوش اخلاق، والله خریدار تو الله است. تو رو با نرخی خیلی هم گران و قیمت میخرد و او بوستان سرای جنت تقدیم تو میکند. یا الله. اما کاسه کهنه را در پیری بازگشتی به سوی خدا را، یا الله، خیلی هم دشوار است، خیلی هم گمان است. به فرض گر رسی در پیر ای یار، قدی پیران ندارد طاقتی بار. قدی پیر طاقتی باری وزنین بندگی را ندارد. اندک بیماری او را از نماز بامداد مندش میکند، اندک بیماری از مسجد رفتن مندش میکند، اندک خیرگی چشم او را از طهارت کامل کردن بازش میدارد. خلاصه پیری هزار هزار علت دارد. بنابر رسول اکرم اغتنم خمسا قبل خمس شبابک قبل حربی. جوانیت پیش از پیری غنیمت دار. رسول اکرم بنابر جوان پاکیزه رو دوست خدا گفتند. عزیز من، صاحب شریعت اسلام روایت دارد
انا حبیب الله و شاب و طیب و حبیب الله. من دوست خدا هم، جوان پاکیزم دوست خداست. عزیزان من، کوشش کنه به این مشرف شوید، کوشش کنه به این رفیقی پیغمبر سزاوار شوید، زیرا این دنیا اندک زمان میگذرد. از این جوان ها باشید. سوم کیست؟ پیغمبر خدا گفتند و رجل قلبه معلق بالمساجد. سوم شخصی که روز قیامت در زیر سایه عرش است، جوانی که یا مردی که یا خانمی که یا موی سفیدی که مسجد دوست می‌دارد، برای آبادی مسجد حرکت می‌کند، برای پرساختن مسجد از نمازخوان کوشش می‌کند، 5 وقت نماز در مسجد می‌خواند. این مرد روز قیامت در زیر سایه عرش است. عزیز من، خداوند از ما می‌خواهد مسجدها را با نمازخوان پر کنیم. پیغمبر از ما می‌خواهد مسجدها را با نمازخوان پر کنیم. اما دشمنای خدا، دشمنای پیغمبر، دشمنای اسلام میخواهند مسجد از نمازخوان کم شود. اما بازم من با دل پر، با ایمانی کامل، با یقینی تام میگویم که اونها به مقصدشان نمیرسند، زیرا که در این عالم حکم فرما الله هست. این بندگان همشان دلاشان در قبضه قدرت الله هست. اونها نمیتونند چیزی که خدا نخواسته باشد عملی کنند. مردی که مسجد دوست می‌داره، بنابراین عزیزان من کوشش کنه مسجدی باشید. چی در اینجا چی در خانه هاتان باز میگرده میروی، مسجد فراموش نکنه، زیرا مسجد خانه خداست. و ان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا. مسجد خانه خداست، نه خانه امام داملاست، نه خانه حکومت داراست، نه خانه که فقط خانه خداست. روی در اونجا نمازتان خانه، زیرا نماز جماعت 27 ثواب دارد، نماز تنها گذار 1 ثواب دارد. زیرا شما مسجد روی، صاحب خانه الله رب العالمین شما را پیشواز میگیره، شما را خوش آمدید میگوید، شما را فقط در ضیافت الله که مهمان او هستی ضیافت تا میکنم. بنابر همین شما الان در این مسجد مهمان خدا هستی، همین ما و شما مهمان پروردگار هستیم. ضیافت ما فردا در جنت است. بنابر عزیزان من، مسجد دوست داره، نکنه که اینجا مسجدی شوه و وقتی که وطن رفته باز مسجد فراموش کنه. از این طایفه نباشه. پیغمبر بزرگوار شما تا لحظه های آخر عمرش از مسجد نموند، حتی همون لحظه هایی که جسد مبارک دیگر کار ساز نمی کرد، پاهاشان و دستاشان، همون لحظه هم پیغمبر خدا را مسجد بردند. همگی 16 نماز رسول خدا از مسجد موندن و به همین به عالم بالا پیوستند. بنابر حضرت برای نماز جماعت خیلی هم تاکید بکردند. میخوای که همراه پیغمبرتان باشه، مثل پیغمبرتان مسجد دوستدار باشه، میخوای که همراه با پیغمبر به شفاعت او نائل شوه، در این دنیا مثل پیغمبرتان مسجد هرگز ترک نکنه. یا الله، وقتی آخر که ماند از پا باز، رسول اکرم بیماریشان وزنی شد، پای مبارک دیگر کار نمی کردن، بدن مبارکشان از کار موند، بستری شدن. وقتی آخر که ماند از پا باز، گوش او را رسید و بانگی نماز. حضرت بلال یکی صداشان بلند شد و حی علی الصلاح حی علی الفلاح گفت. حضرت بهوش بودند، یکی بهوش آمدند، علی را گفتن علی من طهارت و پشتاره کن مسجد بر. من بلال از جانب خدا با عبادت دعوت دارد. وقتی آخر که ماند از پا باز، گوش او را رسید و بانگی نماز.
گفت با مرتضی مرا بردار، جانب مسجد جماعت آر. مرتضی که به خادمی سر داشت، مرتضی که به خادمی سر داشت، مصطفی را به پشت خود برداشت. پشت پای حبیب معبودی، وقتی رفتن به ارزم سودی. یا الله، ما تن صحتمون مسجد نمیریم؟ پیغمبر پاش زمین خط کشیده میرفت. پشت پای رسول معبودی، وقتی رفتن به ارزم سودی. با چنین محنت و مشقت و درد، با جماعت ادای طاعت کرد. با همین زحمت حضرت از مسجد نمودن. عزیز من، جوان خوب، وقتی که پیغمبر تو دوست می‌داری، وقتی که دعوا میکنی که من امتی او هستم، مثل پیغمبر مسجد دوست دار، مثل پیغمبر از نماز جماعت نمان. عزیز من، والله وقتی که شما طهارت میکنی به سوی مسجد روانه میشه، به هر قدمی که داری خدا گناهاتان میگذرد. به شماری هر قدمی که میزنی در پیشگاه خدا درجاتتان بلند میشود. این سعادت از دست ندید. صحابه اعما بود، هر دو چشمش نابینا بود، در اسلام به نام عبدالله ابن ام مکتوم معلومند و مشهور. خانش از مسجد رسول خدا دورتر بود. شبها گاه هم مسجد آمدن براش خیلی وزن بینی میکرد. عصاکش نداشت، این دست گرفته مسجد برد. بار پیش رسول اکرم آمد، یا رسول الله، مدینه کلان شده است، خانه من از مسجد خیلی دور است، راه مسجد هموار نیست، حشرات های خزندم هست، سگ های گیرندم هست. بالا این من عصاکشی خوبی ندارم که دستی من بیا گرفته به مسجد بیارد. هل تجد لی رخصتا ان اصلی فی بیتی؟ شما برای من رخصت یافته میتونی؟ شما من رخصت میتی که من نماز در خانه خانم؟ پیغمبر خدا رو گفت. حضرت چی گفتن؟ هل تسمع النداء؟ تو آواز اذان میشنوی؟ گفت که آره میشنوم یا رسول الله. حضرت گفتن فعجب، مسجد بیاوتم من برای تو اجازت داده نمیتونم. ببین شمس الدین ذهبی میگوید شخصی که اعما بود، عصاکش نداشت، راه رفتن براش در تاریکی دشوار بود، برای او مسجد نآمدن پیغمبر اجازت نداد. وای به حال کسانی که چشم بینا دارند، پای روان دارند، شبها چراغها روشن است، با وجود این مسجد نمی روند. اینها چی حال کنم پگم؟ دابا بچه های عزیز، مسجد رویتان. خوب در فضیلت نماز جماعت صحبت های مفصلی زیادی هم هست در نوارها، انشاءالله دامله ها میگویند ملا صالح ما خدا نگهش دارد. اکنون چهارم شخص باز میگذاریم کی است؟ و رجلان تحابا فی الله اجتمع علیه و تفرق علیه. چهارم گروه دو شخصی است که در این دنیا به خاطر خدا یکدیگر دوست می‌دارند. جمع آمدشان هم به خاطر خداست، الفتیشان هم به خاطر خداست، یکدیگر یاردم میکنن هم به خاطر خداست، با یکدیگر رفت و آه هم دارن به خاطر خداست، یکدیگر محبت دارن، اینم به خاطر خداست. اگر مبادا جدا هم شوند به خاطر خدا جدا می شوند. غرض دنیوی در بین نیست. این دو دوست هم روز قیامت در زیر سایه عرش است. عزیزان من امید دارم خداوند منو با شما دوستیم از این طایفه گرداند. زیرا من از هیچ کدام شما یگان غرض دنیوی ندارم. شما هم از من هیچ چی امید ندارید، زیرا از دست من برای شما چیزی نمی بیاد غیر از دعای خیر کردن. نه منصب دارم و نه دیگر، نه قدرت نه دیگر. همه حرمت و احترامی که دارید به من به خاطر خداست. امید دارم از این طایفه ما و شما باشیم، از این طایفه در روز قیامت در زیر سایه عرش باشیم. زیرا پروردگار در حدیث قدسی می فرماید
حقت محبتی للذین یتحابون من اجلی. من دوست می‌دارم بندگانمی که در دنیا به خاطر من یکدیگر دوست می‌دارند. و حقت محبتی للذین یتزاورون من اجلی. من دوست می‌دارم بنده هام که در دنیا به خاطر من یکدیگر زیارت می‌روند. ببینید الان شما از راه‌های دور سرسان شده در این خونکی آمده تا زیارت کنه، به خاطر خدا بود. از پروردگار امید دارم از این مکافات همیشه ما را بنصیب کند. خلاصه عزیزان من، همیشه با یکدیگر دوستیتان برای خدا باشد، همیشه محبتتان برای خدا باشد. انشاءالله وقتی که امت اسلام به خاطر خدا با یکدیگر دوستی داشته باشند، به خاطر خدا با یکدیگر محبت داشته باشند، انشاءالله وحدت اونها مستحکم می شود و هیچ قوه نمیتونه اونها را از یکدیگر جدا کنه و بینشان رخنه اندازد. پنجم کیست عزیزان من؟ و رجل دعته امرأة ذات منصب و جمال فقال انی اخاف الله. پنجم شخصی است مثل شما بر این جوانای خوشرو، جوانای پهلوان، جوانای زیبا. یک زنی فاحشه بدبخت پولدار منصبدار شما را خوش میکنه، شما را دوست میداره، میخواه شما را برای زنا برد، به شما پول وعده میکند، به شما جای کار وعده میکند، شما را برای خودش محافظ کرده میگیرد به خاطر اینکه با او عشق ورزی کنی، به خاطر اینکه برو خواهشش اجرا کنی، هر چی خواهی برات میتیه به خاطر اینکه او را راضی کنی. اگر این جوان در جواب این تو زنی بی حیا و بی عفت گوید من از خدا میترسم، این جوان پاکیزم روز قیامت در زیر سایه عرش است. عزیزان من، در این دیاری که شما زندگی میکنید، چی در این اکترینبورگ و چی در دیگر شهرهای روسیه، اینقدر عریانی ها هست، اینقدر بی حیایی ها هست، اینقدر بی عفتی ها هست. اینجا زنا افتخار است، گناه نیست. اینجا بی شرمی افتخار است و عیب نیست. در این تو جای فاسد اگر شما خودتان کنترل کنه، اگر شما خودتان از زنای حرام نگاه داره، اگر چشماتان از تماشای زنهای عریان و نیم عریان نگاه دارید، والله شما از این گروه هستید، شما در زیر سایه عرش قرار میگیرید. بنابراین از همه تان خواهش میکنم که مبادا دشمن شیطان که دشمن ما و شما را فریب دهد. اگر ضرورت شود زیاد زن گیرتان، زن گرفتن با عیبش نیست اگر همسر نداشته باشید. اگر بسیار ضرورت شود با دستان خودتان آرام کنید، اما به زنا نروید. عزیزان من، زنا خجالت است، زنا شرمندگی است، زنا حسرت است، زنا خیانت است، زنا قانون شکنی است، زنا تجاوز کردن به حرم دیگران است، به ناموس دیگران است. خودتان نگه دارید. شاید نیم ساعت یا یک ساعت، خوب شاید یک شب تا صبح شما خودتان خوشبخت حس کنید در آغوش او فاحشه، اما دانه که یک عمر حسرت بخوره، یک عمر خدا شما را برای این عذاب میکند. زنا را خدا حرام کرده است. جوانای عزیز، زنا را قرآن حرام کرده است، پیغمبر شما حرام کرده است، اسلام دین تان از حرام کرده است. از این خطا نگه داره. این زنا را فقط دشمنای اسلام، دشمنای قرآن، دشمنای پیغمبر، دشمنای خدا مباح کردن برای شما. رسول اکرم میگن لا یزنی الزانی حین یزنی و هو مؤمن. کسی زنا میکند او ایمان ندارد. بنابر کوشش کنه در کجایی که کار میکنه، عزیزان من، با زنی صاحب خانه، با دختری صاحب خانه، با همسایه ها چشمی بد نداشته باشه، همچون مسلمان عفت داشته باشه، همچون مسلمان پاکیزه باشه. والله شما جوانای عزیزم اگر خوش اخلاق باشید، با آداب باشید، شیرین سخن باشید، خوش رفتار باشید، عفت داشته باشید، همین مردم مسیحی هم دوست می‌دارد، همین مردم روس هم دوست می‌دارد. زیرا جوان پاکیزه را خدا که دوست داشت همه دوستش می‌دارد. از خدا دان خلاف دشمن و دوست که دل هر دو در تصرف اوست. پاکیزگی شما
آداب شما، خوش اخلاقی شما والله سبب میشه برای محبوبیت اسلام در بین این مردم. اگر شما چشم کشایه به دنیای غرب نگاه کنه، به آسیا نگاه کنه، اندونزی و مالزی و فیلیپین و تایلند و فرانسه و گرمانیا امروزها 10 میلیون مسلمان دارد. اندونزیا 95% مسلمان است. اونها مگر با قوی شمشیر اسلام آوردن؟ چگونه کمونیست های بدبخت بگفتن؟ اونها مگر با تانک های حضرت عمر رفت و زیر کرد و پچقشان کرد با ارترس هوای اسلام آوردن؟ اونها مگر با سمالیات های فانتام و سمالیات های سویه که شوروی و امریکا داشت بمباران کرد افغانستان و عراق، با سمالیات های حضرت عمر ترسیدن ایمان آوردن؟ نه. اندونزی یگان اصحاب پیغمبر قدم ننهاده است. در مالزی یگان صحابه پیغمبر قدم ننهاده است. فقط مثل شما مهاجران کاری مسلمان، مثل شما مهاجران تاجر مسلمان حقیقی آنجا رفتن و محبت اسلام در دل مردم آنجا بیدار کردند، از رفتار خوب خود، از آداب خوب خود، از معامله خوب خود اونها اسلام قبول کردن، دوست داشتند. اگر مثل ما مسلمان ها فریبگر میشدند که شما هستید، اگر مثل ما مسلمان ها خیانت پیشه میشدند، در دخترش در زن هم صاحب خانهش خیانت میکرد، اونها از اسلام میگریختند. اما اخلاق خوب اونها سبب شد مردم اندونزی و آسیا مسلمان شوند. بنابراین من از همتان خواهش میکنم جوانای عزیز، والله این نصیحت من نصیحت پدرانه است برای شما. اگر شما پاکیزه باشید، اگر شما به همون خانه که کار میکنید، خانه با شکسته خواه قلاور، با وفا باشید، با احتیاط باشید، با آداب باشید، همون صاحب خانه شما رو دوست میدارد، مردم همون محل شما رو دوست میدارد. اگر شما در ایستگاه ها پیرزنا و پیرمردای مسیحی ها رو یاردم کنید، دستاشان گیرید، اگر شما با دخترها و با جواناش دست به گریبان نشوید، اگر مثل اونها میزدون نشأمند در رستوران و در طربخانه ها جنگ و جنجال نکنید، والله اونها شما رو دوست میدارن. شما رو که دوست داشتن، همون دینه که شما رو تربیت کرد و خوش اخلاق کرد، همون دین هم دوست میدارن. باور کنید. بنابراین پیغمبرش خدا ما را پیش از همه به اخلاق خوب دعوت کردن. جوانای عزیز، از زنا خدا تان نگه داره، خدا تان کنترل کنه، زیرا زنا پیغمبر خدا گفتن خجالت است، خیانت است. من زنا فقط زنی بهی، کسی زنا میکند حتما در خاندان او کسی زنا میکند. بچه‌ای که به زناگاری خودتان دادید، انشاءالله که در این مسجد شما نیستید اما این نوار شاید تماشا کنند، خواه پول دارند، خواه اینکه پهلوانند، خواه منصب دارند، من به همشان خطاب میکنم کسی زنا میکند با دختری مردی بیگانه، با زنی مردی بیگانه، با خواهری مردی بیگانه، منتظر شود که با زنی او با دختری او کسی این خیانت میکند. پیغمبر سخنش بیجا نیست. من زنا فقط زنی بهی، کسی زنا میکنه حتما در خانهش کسی دیگر زنا میکند. من یزنی فی بیت ب1000 درهم، حضرت امام شافعی نظمم دارد، کسی در یک خانه پول داد و فاحش خانه میره، 1000 روبل میته فاحش خانه میره زناگاری برای خرسان کردن 2 ساعت. یزن فی بیته بغیر درهمی، اما خانه او ده کسی میرود که بے پول با همسرش با دخترش زنا میکنه. تو پول داده زنا میکنی، خداوند هم تو قادر است که در خاندانی تو بے پول کسی رو میبره زنا میکند. نکنه بچه های عزیز. بازم میگم خدا تان جبر نکنید. 6 ماه 7 ماه کار کنید، روی پیش همسراتان، زیرا همسراتان در اونجا محتاج شما هستند. در اونجا چشماشان به سوی راه شما است که کی شوهر رو میبیاد. روی خانه پاکیزه با همسراتان که خدا به شما حلال کرده است. والله هم خوابگی با همسر هم راحت است، هم ثواب است، هم صدقه است. تبسم شوهر به روی خانمش این عبادت است. علاقه جنسی شوهر با خانمش این عبادت است.
چی 2 رکعت نماز خوانه، چی یک بار خانمش که علاقه جنسی کنه. هر دو یک ثواب دارد وقتی که نکاح حلالی باشه بیناتان. اما زنا ندارید بچه عزیز. بازم میگویم زنا خجالت هستین. امروز کسلی های سپید و کسلی های سیفلیس و کسلی های دیگره که برآمده است همه ثمره زناست. امروز من پیشاب بعضی جوانان نمیستند. امروز اکثر جوانای ما در سن 30 و 35 چیز از همخوابگی با خانماشان تمام شده ایستادیان. همه این ثمره زناست. باور کنید ثمره انمو فیلم های بد اخلاقانه است که شما تماشا میکنید. دیگه شوهر در 30 رفته از الکید با خانمش خواه رفته نمیتاند. بانه میکنن که من کسی بست است و من کسی سحر کرده. اینا دروغ است. سحر و بسته والله انا همون ثمره فیلم های فحشاست. انا همون ثمره های زناگاری است. دیگه به همسر خود علاقه جنسی کرده نمیتانی. بنابر بچه های عزیز خدا تان نگه داره. رسول اکرم ببین اینجا کی رو تعریف کرد؟ و رجل دعته امرأة ذات منصب و جمال فقال اینی اخاف الله. جوانی که یک دختر او رو دعوت میکنه اما او میگه من از خدا میترسم این راه ده نمیرم. یا یک دختری خوشرو زیباست جوان است، مثل که من شنیدم بعضی دخترای تاجیکی ما یا از ازبکستان اینجا می آمدین، بعضی جوانای بولهوس برای اونها رو افلاس کردن. یا هفته 10 روز خطیشان بازی میکردن و بعد از آن کوچه ده سرشان میدن کجا که رود چی کاری که شود. این ناجوان مردی است. بنابراین من به این خواهرها خطاب میکنم، هر خانم یارم که هر خواهر اسلامی را که یک جوانی بد اخلاق اگرچه پولدار و ثروتمند و منصبدار است او به خودش دعوت کند به کاری بد، به کار زنا، این خواهر در جواب گوید که من از خدا میترسم این کار نمی کنم. این خواهر اسلامی هم روز قیامت در زیر سایه عرش است. خداوند برای کسانی که خداشان از زنا نگاه می‌دارند جنت وعده کرده است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و اما من خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوى فان الجنة هی المأوى. کسی که خوش کنترل میکنه لجام نفس چه میکشد برای زنا و حرام نمی رود از ترس خدا که خدا من تماشا دارد، از ترس مرافعه سودی پیش خدا که پگه در پیش خدا مرافعه بشم، خوش از زنا نگه می دارد. فإن الجنة هی المأوى. بهشت قرارگاه اوست. بهشت چی جاست عزیزان من؟ جایی که جوانش دیگه پیری نداره، شادش دیگه غم نداره، خرسندش دیگه ماتم نداره، حیاتش دیگه مرگ. آنجا قرارگاه شماست. اما برعکس کسی که برای زنا و فحشا رود، برای عرق نوشی و بد اخلاقی رود، 2 روزه حیات دنیا گویان غنیمت دانسته خوش در ورطه هلاکت اندازد، قرارگاه او زندان پر عذاب دوزخ است. بنابر بچه های خوش رو خدا تان نگه داره. خداوند شما را سلامت دارد. ششمش کیست؟ و رجل تصدق بصدقة فاخفاها حتى لا تعلم شماله ما انفقت یمینه. شخصی است که جوان مرد و عالی همت است، دستیاری به محتاجا و به کمبغلا دراز میکند، دستیاری به یتیمها و به محبس خانه ها دراز میکند. و این جوان مردی عالی همتش برای خدا بود، نه برای ریا، نه برای شنوانیدن. حتی پیغمبر تشبیه کردند که با دست راست صدقه میکنه به یک محتاج و کمبغل، دستی چپش نمیفهمد. معنی این که خودش میداند و خدا کسی دیگر نمیداند. این جوان مرد عالی همت هم، این جوان مرد سخاوت پیشه هم، این جوان مردی که جوان مردی دارد خدا او را دوست می‌دارد. در زیر سایه عرش خدا او را نگه می‌دارد. بنابراین بچه‌ای که شما با دولت هسته، ثروتمند هسته، الحمدلله شرایط خوبی کاری داره، شما با جوانایی که نو میبیان از وطن، حالا شرایطی کار ندارن، حالا جای کار ندارن، شاید درآمدی خوب ندارن، روزگارشان وزبین است، اونها رو یاردم کنید. هموطناتان یاردم کنید.
اونها رو با جای کار تأمین کنید، تا جای کار یافتنشان اونها رو پول دهید زندگیشان رو پیش برند. والله خدا شما رو دوست می‌دارد. زیرا پیغمبر خدا میگن المسلم و اخو المسلم، مسلمان برادر مسلمان است. کوشش کنه یک دیگر تان فریب نکنه، کوشش کنه یک دیگر تان غارت نکنه. وقتی که من در سنت پترزبورگ بودم 2 مکتوب آمد از جوانا، هر دوش هم قریب یک مضمون داشت، سوال جوابات که با ایشان ما روزها کار میکنیم، خوب مرده 4-5 سو میابیم در یک خانه 4-5 نفر خوابیم، نصف شب میشه و 2-3 نفر جوان، بعضیش ریش دارد و بعضیش بیریش، چشماشان بستگی زیر میکنن، خانه ما میدارن همزه میزنن، من هم پولامانو میگیرن هم تلفنامانو میگیرن میبرن. با ایشان باور کنین اونها از تاجیکای خمان گفتن. وقتی که من این سخن شنیدم باور کنین خیلی ناراحت شدم. من نفرت دارم، خدای من نفرت دارد از او تاجیکی که تاجیکی خوش غارت میکند، مرد او تاجیکی که تاجیکی خودش خیانت میکند، مرگ بر او تاجیکی که برادر خوش خیانت میکند. بجای اینکه تاجیک به تاجیک دست یاری دراز کند، تاجیک از تاجیک پشتبانی کند، بجای اینکه تاجیکی بای تاجیکی کم بغل چه دست چه گیرد و قامت چه راست کند، تاجیکی خودش ده خیانت میکنه. و خدایا این تو تاجیکی بی ناموس هلاکش کن. امروز چشکشه دنیا رو بینه یهودی ها، در کجا یک یهودی باشد براش دستیاری دراز میکنن، میلیون ها پولی به قرض میتین تا اینکه اونها خیزن قامتشان راست شود. او بیچاره از وطن رنج کشیده قرض کرده آمد است اینجا کار کنی 4 سوم پول میابد، خودش نمیخورد و ذخیره میکنه که بچه هم دروان کنم. تو ناجوانمر میدرایی وی میگیری، او چی برد خانش؟ اگر کسی تو را هم تو کار کند مگر درد نمی کند؟ نخواد که شما رو خدا قوت داشته باشد برای اینکه یک بیچاره را غارت کنی؟ نگاه که خدا تو رو قوت داده است، تو مسکلهای غفص داری، پهلوان شدی، با سبب مشق کردن یک بیچاره رو غارت کنی، الهی دستات فلج شود. رسول خدا میگن لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. شما ایمان حقیقی به خدا نداره تا مثل که خودتان دوست میداره برادر مسلمان تان دوست داره، خواه ازبک، خواه تاجیک، خواه قرقیز، خواه تتر، خواه دیگر است، او رو باید دوست داشت. خود دوست میداره که کسی آزار نتید، برادر مسلمان تا آزار نتی. خود دوست میداره که آرام و تنج باشی، پولات کسی ندزدد، کوشش کن برادر مسلمان تا پولش ندزد. این است جوان مردی. عزیزان من گمان دارم که در بین شما این تو ناجوان مردها نبودگیست، لیکن اگر مبادا باشد بعد از شنیدن صدای من بس کند این کارا. حق العبد خدا نمی بخشد. عزیزان من توجه کنه، خداوند همه گناه می بخشد، برای شهدا همه گناهاشان می بخشد، زنا هم کرده باشند، عرق هم خورده باشند، اما حق العبد نمی بخشد. یک کس حقش فریب کرده گیری یا یک کس به زور پولش گیری، این خدا نمی بخشد. حقی مردم دهد لذت به کامت، گلوگیر است در روز قیامت. پگه گلوت میگیرد. این مفلس میگویند، پیغمبر خدا مفلس گفته از امت من کسی را میگویند که حج رفته، نماز خوانده، روزه گرفته، اما حق یک کس خورده است، یک کس غارت کرده است، پگه ثواباش خدا میگیره در او میتیه، خودش دست خالی میمونه دوزخ میره. بنابراین بچه های خوش رو خدا نگهتان دارد، به یک دیگر تان دستیاری دراز کنید. پیغمبر خدا المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعضه بعضا گفتند. بنابر من از همه جوانای تاجیک و جوانای مسلمان که خاطر رو خواه ازبکن، وقتی که به دولت شدیان سر ریسقند، همیشه حرکت کنه جوانایی که کم بغلن و راهی کارشان حالا هم نیافتیند. البته خدا همه بنده هاش یک خیل ریسق نمیتید، همه بنده هاش یک خیل استعداد نمیتید. خدا شما را ریستان فراخ کرده است، اندک کارد صاحب پول و مال شده، صاحب ماشین های قیمت شده، اندک کارد صاحب خانه ها شده. اگه بعضی را ریسقش کم است، شما به اونها دستیاری دراز کنید، زکاتاتان به اونها تی، صدقاتاتان به اونها تی. والله خداوند شما را دوست می‌دارد. خدا از بنده هاش سخاوت پیشه را دوست می‌دارد. خدا از بنده هاش جوان مرد دوست می‌دارد، عالی همت دوست می‌دارد، بی آزار دوست می‌دارد. بچه‌های خوش رو، جوان‌های بی آزار شوید.
هفتم کیست؟ صحبت انشاءالله تمام میکنم، یه دمه که دیگه خاموش باشه. هفتم کیست؟ و رجل ذکر الله خالیا ففاضت عیناه. شخصی است که خدا را یاد میکنه در جای تنهایی و آب دیدش به اختیار میریزد. ببینه آب دیده کردن، اشک ریختن در عشق خدا، در عشق بهشت، از ترس دوزخ سبب خلاص شدن از آتش دوزخ است. شب میخیزه طهارت میکنه، بالای جای نماز ده 2 رکعت نماز میخوانه. در وقت نماز خواندن یک باره محبت بهشت، عشق با خداوندی دلتان جوش میزنه، آب دلتان جاری میشود. یا ترسی از گناههای کردگیتان، ترسی از عذاب جانگداز دوزخ سبب میشود و بدن تان لرزه میگرد، آب دیده تان میبراد. این شخص هم روز قیامت خداوند در زیر سایه عرشش جای میتید. گریه کردن از ترس خدا این نشانه ایمانداری است. بنابر ما دعا میکنیم اللهم ارزقنا عینین تبکیان من خشیت الله. خدایا برای هر کدام ما چشم بیت نصیب کن که از ترس تو آب دیده داشته باشه. والله یک قطره آب دیده که از ترس خدا براد، همون قطره آب دیده آتش جهنم خاموش میکند. و عین بکت من خشیت الله. بنابر عزیزان من، شبها که آمده خفتن تان خانده بر وقت خاره به تلویزیون تماشا نکنه، زیرا تلویزیون اینجا غیر فحشا دیگه چیزی ندارد. خوب اگر ضرورت شود اخبار تماشا کنه بخاره به سحر پیش از صبح 1 ساعت پیش خیزه. یک خاصیتی خوب داشته است باد هوای رسیه. من در کجایی که رفتم روزانه با وجودی که خسته میشم 15-16 ساعت با شما با مردم، از 12 خواب میرم باز 4 ناشده هوشیار میشم، بیدار میشم. خیلی باد هواش خوب بوده است. بنابر همین ساعت 1 ساعت پیش از صبح خیزه. اگر 6:30 وقتی نماز باشد 5:30 خیزه طهارت کنه، بالای جای نماز 2 رکعت یا 4 رکعت نماز خوانه، در سجده از خداوند برای خودتان رزق طلب کنه، برای خودتان کار آسان طلب کنه، برای فرزنداتان عمر با برکت و توفیق بندگی طلب. والله دعای بنده در نماز به هدف اجابت میرسد. از رسول اکرم پرسیدن که کدام دعا یا رسول الله به خدا به اجابت میرسد؟ کدام حالت بنده به خدا از همه نزدیک است؟ حضرت وقتی که بنده در سجده باشد. سبحان ربی الاعلا، سبحان ربی الاعلا میگویی. بعد از آن دعا میکنی خدایا رزق من فراخ کن، خدایا من و خاندان من از آفتان نگه دار، خدایا ایمان من از شر شیطان محفوظ بدار، خدایا در این زمان پون فتنه من از فتنه ها نگه دار. والله دعا کن، خدا دعات اجابت میکند. دردمندانی گناه را روز و شب داروی از غیر استغفار نیست. آرزومند وصال یار را چاره جز ناله های زار نیست. پیغمبر ما حبیب خدا بودند، خداوند همه گناهاشان گذشته بود، با وجود این هر روز زیاده از 100 بار استغفر الله میگن، استغفر الله و اسأله التوبه میگفتن. بنابراین بچهای خوشرو بازم تاکید میکنم استغفار فراموش نکنه. استغفر الله العظیم و اتوب الیه همیشه گویه. خدا دوست می‌داره بندش وقتی که استغفار کنه. خدا دوست می‌داره بندش که وقتی از گناه توبه کنه. خدا دوست می‌داره بندش که بعد از گناه کردن زود پشیمان شه و بازگشتی به خدا کنه. عزیزان من، همه ما گناهگار هستیم. شاید از همه شما من گناهگارتر هستم، زیرا خیلی من جوانی خوشرو بودم، بچگیم در همه شرایط راحت حضرت قبلگاهی برای من آماده کرده بود. ماشین نو هم داشتم و همه منو دوست می داشت، هم زیبا هم بودم. کمبودی ها شاید دارم، سرتاپا کمبودی دارم، اما هزاران به سوی خدا بازگشت کردم، از این گناه ها توبه کردی هستم. شما هم از گناهاتان توبه کنه، خدا توبه رو میگذاره، قبول میکنه. زیرا خدا خودش امر کرده است که و توبوا الی الله جمیعا ایها المؤمنون
لعلکم تفلحون. شما توبه کنه، هر قدر گناه زیاد داشته باشه توبه کنه. خدا میگه من تو را قبول میکنم، من تو را به خودم جذب میکنم، گناهات میگذرم. التائب من الذنب کمن لا ذنب له. کسی از توبه پشیمانی میکنه مثل شخصی است که هرگز گناه نکرده باشه. کوه از گناه داری مشو نومید از او. یا الله، پروردگار مهربان درم ببین، ان الله لا یبسط یده فی النهار. خداوند روزانه دست رحمتش دراز میکرده است تا بندگانی گناهگاری که در روز گناه کردیان توبه کنن، توبهشان قبول کنه. شب دست رحمتش دراز میکنه، دست قبول توبهش بندگانی که شب ناگهان نافهمیده گناه کردیان تا توبه کنن، توبهشان قبول کنه. این خیلی خدا را از کجا میابه؟ هم تو خدای مهربان داریم و با توبه نکنیم خاک در دهن ما و شما. به یک توبه رود 100 ساله عصیان، بشوید جرم او را بحر غفران. بنابر عزیزان من بازم میگویم کمبودی همتان داره، هر قدم من کمبودی است، اما توبه را فراموش نکنه، زیرا توبه کردن از گناه فرض است. بنده توبه کرد، این نشانه سعادتش است. گناه کردی و بعد از گناه دلت سیاه شد که من چی کار بود کردم، خدایا این چی شرمندگی است، همون لحظه پشیمان شدی، والله خدا گناهت می نویسه، کور میکنه، عفوش میکنه. نبا حضرت فرمودند الندم توبتون، پشیمانی خودش توبه است. خداوند میگه مبادا بازم میگیم که گناه کرده، خواه زنا است، خواه عرق است، ناامید نشوی، در حال توبه کنه، کلمه شهادت از سرگوی بیای مسجد 2 رکعت نماز خانه، این نماز استغفار میگن، خدا گناهتان میگذره. خداوند همتان توفیق بندگی نصیب کند. خداوند همتان توفیق طاعت و توفیق ترک معصیت نصیب تان کند. خدایا همتان از جمله بندگان و جوانان پاکیزه در روز قیامت محشور سازد. خداوند از قطار شما مای گناهگارم، پروردگار گناه من آمرزیده بگرداند و به رحمتش داخل جنت سازد. پروردگار این بندگان تو با این گرمی و با این ناراحتی نگاه نکرده، صحبتی علماها رو گوش کردی استادن. خدایا به خاطر تو خدایا اینها رو سلامت نگه دار. جسدای خسته اینها رو که روزانه کار کردن، باز این ساعت هاست که ایستادیان راست، پروردگار به درد گردان. پروردگار هر مراد و مقصودی که داشته باشن خدایا به مقصودشان رسان، و هر حاجاتی که داشته باشن خدایا حاجتاشان برآورده گردان. خداوندا از آفتهای زمینی و آسمانی اینها را نگه دار. بعد از انجام سفر خدایا همشان سالم به خاندانشان بازگردان. خدایا شنیدم بعضی از این هموطنان ما، از این همشهریای ما سفر حج ارادش دارند، امسال به زیارت خانه خطود روانه هستند. خدایا اینها را سفراشان مبارک کنو، حجاشان مبرور گردان و سعیاشان مشکور و گناهاشان مغفرت گردان. خدایا پیغمبر بزرگوار حج مبرور و مکافاتش بهشت اعلان کرده، خدایا حج اینها را مبرور گردان و مکافات حجشان بهشت جاودانی نصیب کن. خدایا این انبوه زیاد هم اشتیاق خانه تو دارند، این هم خدایا میخوان خانه تو را زیارت کنند، میخوان روضه پیغمبر بزرگوار تو زیارت کنند، اما شرایط ندارن. خدایا تو قادری شرایط اینها را خوب گردان، رزقاشان فراخ گردان که به زیارت خانه تو مشرف شوند. آمین. الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.